بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله الحي القيوم يا سبحان الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الحي القيوم يا سبحان الله الحي القيوم. بسم الله الرحمن الرحیم. فصل معنای احسان را پیامبر صلی الله علیه و سلم چنین بیان نموده اند. در درس‌های قبلی برای ما و شما واضح شد که اسلام مرکب از 3 امور است. یکی ایمان، یکی اسلام، یعنی دین مرکب از 3 امور است. یکی اسلام، یکی ایمان و یکی هم احسان است. در درس‌های سابق بحث از اسلام و ایمان شد و هر کدام اسلام و ایمان هم در بین خود مراتب داشتند، یعنی مراتب فوق و مراتب ادنا. آیا احسان هم بری خود مراتب داره یا نداره؟ در این درس مؤلف رحمه الله بعد از اینکه تثبیت میکنه که الله متعال ما را امتحان میکنه، در امتحان هر قدر که عمل نیکوتر باشه امو قدر مرتبه انسان بالاتر است. پس در درجه احسان هم مراتب وجود داره. از او خاطر اول مقصد پیدا کردن آسمان و زمین و کائنات برای چی است؟ کدام هدف است؟ تمام کائنات پیدایشش هدفش فقط آزمایش انسان است که چه قسم عمل میکنه و به کدام مراتب عمل انجام میده. این درس بسیار مهم درس است، چرا که الله متعال از بنده خود مطلق انجام عمل مطالبه نداره، بلکه مطالبه داره که عمل به کدام مرتبه ادا میکنه. از او خاطر مؤلف رحمه الله در اینجا معنای احسان میکنه. احسان در لغت زیبا ساختن یک چیزی را میگه، یک چیز خوب مزین ساختن، به درجه نهایتش او را زیبایی دادن، ای را به نام احسان یاد میکنه. از او خاطر هر عمل که در پای تکمیلش برسه، هیچ قسم خلل و نواقص نداشته باشه، او نمو را به نام احسان یاد میکنه. اگر ما وضو میکنیم، احسان در وضو است که ما در وضو هیچ نوع خلل و نقصانی را پیدا نکنیم. اگر ما نماز میخوانیم، نماز طوری بخوانیم به مو درجه نهایتش که خشوع و مراعات تمام آداب نماز باشه و به طریقه رسول الله صلی الله علیه و سلم برابر باشه، ای را احسان یاد میکنه. چون احسان خود رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث بیان کرده، مؤلف رحمه الله میگه که احسان را پیامبر صلی الله علیه و سلم چنین بیان نمودند: ان تعبد الله کانک تراه، که تو عبادت الله را طوری بکنی تو گویی که الله را میبینی. فإن لم تكن تراه، اگر تو الله را نمیبینی، فانه یراک، الله خود تو را میبینه. از اینجا معلوم شد که 2 مرحله است. مرحله اعلا برای انجام عبادت الله است که انسان عبادت طوری بکنه مثل که بالکل تو الله را میبینی، وگرنه لا اقل انسان که عبادت الله را میکنه این درجه خامخواد عبادتش موجود باشه که مراقب ازی باشه که الله مرا میبینه که چی اعمال را و چی کردار ما در عبادت خود انجام میدم. این را احسان به خاطر میگه که تو در نهایت درجه کوشش کردی که عبادت آنقدر پای تکمیل برسانم که هیچ خلل موجود نباشه. چرا؟ زمانی که یک کسی در حضورش تو عمل انجام میدی، کوشش میکنی که نواقص در تو دیده نشوه. استاد وقتی که شاگرد، مثلا یک نجار است، استاد است، شاگردش وقتی در پیش روش کار میکنه، شاگرد کوشش میکنه که استاد سرش انتقاد گرفته نتانه، تلاش میکنه که همه کاری خود به وجه درستش انجام بده تا که در پیش روی استاد خود ناکام نشوه. اگر یک مزدورکار کسی خانوالا میبره سرش کار میکنه، تا مادامی که اینمی بادار سری از این استاد است، مزدورکار خب عرق میریزانه، اینقدر خوب کار میکنه که پرسان نکو. از او خاطر است که انسان وقتی این تصور داشته باشه، این احساس داشته باشه که من الله را میبینم، یقینا که عبادت الله را اما عمل تا که واسش میرسه در درجه نهایت خوب میسازه، در درجه نهایت. از امو خاطر است که زیبایی میده. وقتی اینمی قسم عمل انسان انجام میده، یه عمل زیبا میگرده. عالی برای ما مسئله احسان معلوم شد که یعنی طوری که الله را میبینی امو رقم عبادتو. اگر الله را نمیبینی، لا اقل الله خود را میبینه که تو چی را انجام میدی. الله جل جلاله ما را آفریده است تا بیازماید کدام یکی از ما نیکو کارتریم.
چنان که الله تعالی میفرماید. از اینجا معلوم شد، از حدیث هم معلوم شد که درجات دو تا بود، یکی اعلی یکی از او کده پایینتر. درجه اعلی ای بود که مثل که الله را میدیدی، درجه پایینترش بود که لا اقل اینقدر عقیده داشته باشی که الله تو را میبینه. در آیت هم چون که کلمه احسن آمده یعنی خیلی خوبتر، معلوم شد که از او کده پایینتر درجه داره. پس معلوم شد در احسان هم درجات وجود داره. اول آیت هایی که در این مورد آمده که الله متعال کائنات پیدا کرده برای امتحان بندگان خود که کدامش نیکو کارتر است. نیکو کارتر کی است که زیاد کوشش میکنه، سعی میکنه، تلاش میکنه که عملش بسیار مقبول شود، عملش بسیار زیبا شود و مورد پسند و مرضی کی شود؟ الله متعال شود. بنده باید در کوشش ازی باشه، در کوشش احسان باشه که ما در این عبادت خود، در این عمل خود چقدر شرایط مراعات بکنم که پسندیده به نزد الله متعال باشه. الله میفرماید و هو الذی خلق السماوات والارض، الله او ذاتی است که پیدا کرده آسمان ها و زمینه فی 6 ایام، در 6 روز، یعنی به مقدار 6 روز. مراد از این 6 روز یا روزهای است که الله خود میدانه که چقدر چیست طولانی بوده، یا در اون زمان خود 6 روز نبود، از او خاطر به مقدار امی 6 روزی اینمی که فعلا کدام وقت داریم به این مقدار الله پیدا کرده. اشاره به این میکنه الله خود میتونست که در آن واحد همه کائنات پیدا کنه، اما الله متعال به تدریج یعنی این چیزا را آورده. از او خاطر زندگی انسانی در عمر خود مکمل تدریجی است. انسان درجه به درجه در یک مرحله کامل میرسه، یکی به یک انسان نمیرسه که یکی به یک درجه نهایت برسی. روز به روز تو قدم میگذاری، تلاش میکنی، کوشش میکنی تا که در درجه نهایت خود برسانی، اما چیزی خود خوب میسازی، احسان دش پیدا میکنی. از او خاطر الله چی میگه؟ و کان عرشه علی الماء، تخت الله متعال بالای آب بود. الله فقط همی قدر بیان کرده، آلی پشت جزیات ازی، کیفیات ازی ما نمیگردیم. الله همی قدر خبر داره، حالی ما نمیگیم که خو عرش الله سری آب چرا بود و چطور شد، کیفیت ها برای ما معلوم نیست. علم ما فقط مطابق آن بیانی است که الله در کتاب خود کرده. چرا الله متعال آسمان ها و زمین پیدا کرد؟ هدفی پیدا کردن کائنات چیست؟ لیبلوکم ایکم احسن عملا، که شما را امتحان کنه که کدامتان در عمل خیلی بهتر است، خیلی خوب نهایتی کوشش میکنی که عملتان پسندیده و مرضی الله متعال باشه. حالی برای ما ثابت میشه که کدام عمل مرضی است، کدام عمل بسیار خوب است. حالی خوبی عمل برای ما واضح میشه، پشت سر در حدیث برای ما تشریح میکنه. از او خاطر است برای ما واضح شد که پیدایش کائنات هدفش در خدمت انسان، اما انسان در خدمت الله متعال. باید عبادت الله را طوری بکنه که بسیار در درجه نهایی باشه، مورد پسند الله متعال. چرا که اصل هدف پیدایش کائنات برای امتحان توست. معلوم شد که اصل هدف و چیزی که خیلی ارزش است انسان است، که انسان الله متعال پیدا میکنه، اما آلی انسان کدام درجات کمایی کرده میتونه و چه قسم خود بری خود سعادت و نیکبختی را حاصل کرده میتونه؟ توسط عمل است، توسط عمل است. آلی زندگی ما مکمل عمل است، میشینیم، میخیزیم، میخوریم، مینشینیم، خواب میکنیم، رفتار میکنیم، گپ میزنیم، سلام میدیم، هر چیزی ما کلش عمل است. این اعمال مطابق کی باشه و چه قسم باشه و چه وقت ما به الله نزدیک میشه. یک. دوم آیت الذي خلق الموت والحیات، الله ذاتی است که پیدا کرده مرگ و زندگی را. برای چی پیدا کرده؟ لیبلوکم، که شما را امتحان کنه. ایکم احسن عملا، که کدام شما خیلی بهتر است در عمل. صحیح کنی مراتب وجود داره، کلگی نمیشه در درجه پیغمبر برسه، کلگی نمیشه به درجه ابوبکر رضی الله عنه برسه. چرا؟ فرق در بین عمل است. تطبیق احکام الله متعال در زندگی عملی این بری خود چی میخواه؟ کمال خلوص، کمال صداقت، کمال چیسته قبولیت، کمال باورمند بودن، کمال اطاعت. خود به خود در یک انسان وقتی صفات تکمیل میشه عملش در او درجه میرسه. معلوم شد که انسان ها در تقدیم عمل متفاوت هستند. یک کسی است که عملش خیلی پسندیده، یک کسی است که نه در درجه پایینترش قرار داره، از او که در پایینتر، از او که متفاوت درجات داره. از امو خاطر است که الله متعال جنت هم به درجات متفاوت پیدا کرده. چرا؟ مطابق هر کس الله برش نعمت مقرر کرده و جنت مقرر کرده. در این آیت این الله میگه که
شما را امتحان کنه کدامتان احسن در عمل هستی. و هو العزیز الغفور. الله زبردست ذات است، می توانست کلی مردم مجبور به انجام حکم خود بسازه، هیچ کس هم سرکشی نکنه، اما حکمت امتحان از بین میرفت. برای کسی که معیار بالا یا درجه بالا داده میشد انتقاد میشد که چرا فلانی را این درجه دادی مرا نداده. این انتقاد در روز قیامت شده نمیتونه. چرا نمیتونه؟ الله میدان عمل به مردم واگذار کرده، حالی مردم میفهمه که ما چقدر وزن دارم، ما چقدر کوشش کرده، ما چقدر در کدام مرتبه و مستوى عمل خود در سر رسانده. اونجا باز انتقاد کرده نمیتونی که در کدام درجه قرار داری. اگر الله متعال از زبردستی و غالب بودن خود کار میگرفت، کلگی رکسان پیدا میکرد، کلگی در یک درجه بعد قرار میگرفت، باز درجات متفاوت در جنت نمی بود، باز ایمان جبری میشد، باز امتحان الله صورت نمیگرفت. از او خاطر غفور است، با وصف دادن امکانات خیلی زیاده برای همی بنده خود. همی انسان همی قدر ارزش داد که کل کائنات به خاطر همی انسان پیدا کرد، اما بازم همی انسان دمی جماعت، دمی چیزی بی روح، دمی چیزی عاجز، بازم سجده میکنه، الله را فراموش میکنه، الله را نمیشناسه، عمل خود نعوذ بالله سیکو عمل بزرگی خود برباد میکنه به خاطر مردم، که مردم نگویه اینطور است، که مردم بگویه. چقدر عمل است، حج چقدر عمل بزرگ است، چقدر پول مصرف میشه، وقت مصرف میشه، اما نعوذ بالله اگر اینه میقدر اراده داشته باشی که مردم باز چیسته بگویه که حاجی صاحب خلاص است. یک مجاهد در راه الله متعال خونی خدا میده، سری خدا میده، اما صرف اینه میقدر نیت کرده که مردم بگویه که خیلی دلیر است، خلاص کلش تباه شده، از بین رفته. چرا؟ به خاطر بازم الله متعال غفور است، از ما کمی کوتاهی ما را بخشش میکنه. محاسبه اگر محاسبه صورت بگیره از ما مطالبه کنه که ما این قدر امکانات براتون دادم، چرا سمسایی عمل نمیکنی؟ ما چی داریم؟ سندی داریم برای الله پیش کنیم که یا الله من نمیتونم؟ نه، برای تو همه وسایل آماده است. خب عالی، به این خاطر که احسن عمل بشناسیم. احسن عمل کدام است؟ ایره به نظریات و عقلای مردم حواله نکرده که هر کس بگوید که اینی عمل احسن است، اینی عمل احسن است. ایره معیار در بیرون مقرر کرده الله متعال، ترازوی از ایره بیرون مقرر کرده که عمل کی احسن میشه. فضیل ابن عیاض رحمه الله از جمله محدثین علمای بزرگ، مردی که یقینا تقوات مکمل وجودش فرا گرفته بود، او میفرمه نیکوکارتر یعنی اخلاصمندتر و درست کارتر. نیکوکارتر کی را میگم؟ که در اخلاص در درجه بالا باشه، عملش خالص برای الله باشه. درست کارتر چی معنا؟ با روش پیغمبر صلی الله علیه و سلم موافق باشه. پس معلوم شد که احسان یا درجه انتهایی نیکی به دو چیز خلاصه میشه. یکی که خیلی برای خلوص خالص برای الله عمل انجام بدی، دوم موافق نقشه کی؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم. مدار عمل در اسلام بر کیفیت است نه بر کمیت. صحیح کو؟ کمیت الله معتبر نمیکنه، کیفیت معتبر میکنه. 20 رکعت تراویح مهم نیست، 8 رکعت هم اگر کسی بخونه خوب کیفیت موجود باشه. مردم خوش است که ما زیاد خواندیم. اگر شوای جمعه را فکر کرده باشی مردم عوام در مسجد ها نیست دیگه، یک روز نفل نمیخونه. الله کی خطا میکنه در بدر میکنه نمیطور است. پیغمبر میگه که شما جمعه را خاص برای قیام نکنی، روز شبشه و روزش خاص نکنی برای روزه. اما مردم عوام ما دیگه یک شام هم نفل نمیخوره. دیگه نمازا وقت میآید 10 دقیقه 15 دقیقه 20 دقیقه به نماز باقی مانده می باشه، 2 رکعت نفل هم نمیخوره. شب جمعه که شب بعد از نماز فرض شام سنت شروع میکنه، باز چند 6 رکعت نفل میخونه، دب و دروبش می باشه 6 رکعت. تو 2 رکعت سنت خلاص کرده نمی باشی و 6 رکعت نفل خوانده. عمل مردم چطور برباد نیست؟ از آن چیزی که خصوصیت پیغمبر منع کرده یا خصوصیت آورده، در کدام وقت دیگه که برشان ترغیب داده هیچ خبر نیست. تهجد نمیشناسه، اشراق نمیشناسه، صلات ضحی را نمیشناسه، اما نماز بدعی را میشناسه، نمازایی که از خود اختراع میکنی را میشناسه. حالان که پیش الله متعال کیفیت معتبر است. کیفیت عمل کی جور میشه؟ و عمل بنده نیکو نیست تا برای الله جل جلاله خالص نبوده و موافق و مطابق با کی نباشه؟ شریعت محمد صلی الله علیه وسلم نباشه. امی گپه هیچ کسی انکار کرده نمیتونه.
کسی که دعوای اسلام داره امی دو گپ از پیش سوال کنه که در این دو گپ شما موافق هستی یا نه. کسی هم مخالفت کرده نمیتونه که احسن عمل کدام است؟ خالص برای الله و موافق نقشه کی؟ رسول الله صلی الله علیه و چقدر خوب است. این قانونی تسلیم شده برای کل افراد مسلمان است، اما زمانی که او عمل انجام میده امی قانون برش پیش کن. خیلی خوب برادرم، تو که یه عمل انجام میدی ما تو این اعتراف میکنیم تو قطعا پذیرفته و قبول کرده تسلیم شدی که عمل نیکو و نوست که خالص برای الله متعال باشه و موافق نقشه کی؟ پیغمبر باشه. آیا نقشه پیغمبر موجود است؟ ولی فعلا از این مردم سوال بکنیم. نماز میخوانه، به کدام طریقه نماز میخوانه؟ این قاعده را کلگی تسلیم میکنه، اما الله هر فرقه والایی که فقط خود منسوب به اسلام میدانه این تسلیم است، لیکن بعد از او تطبیق کنه در عمل کردیش که راستی امی قاعده سرش موافق تطبیق میشه و نمیشه. دیده شود وقتی ما امیر ادعا داریم که وقتی کدام عمل میکنیم سند داشته باشیم، تطبیق به سند شود که بله روی اینی سند ما اینی عمل انجام میدم. زمانی که توی عبادت الله را میکنی ولی سند موجود نباشه، معلوم است خودت بعد اعتراف بکنی که عمل من نیکو نیست، به خاطر که موافق نقشه کی نیست، رسول الله صلی الله علیه و سلم نیست. و هرگاه عمل فاقد یکی از این دو شرط بود آن عمل هدر و بیفایده است. یک شرطش پدر کسی که بمره، مردم ما بسیار اخلاص داره با پدر مادری خود، اینقدر غمگین میشه، دلش میخواد که برای از یا خوب صدقه بکنه، از امو خاطر بسیار به اخلاص، اما خواب پولی انگفت خدا میکشه، اما با کدام نقشه انجام میده همین صدقه را؟ به نقشه رسول الله پیش عالم نمیره که عالم پرسان کنه که پیغمبر اسلام کدام صدقه را خیلی افضل گفته، با کدام صدقه چی کرده، ترغیب داده. قرآن کدام صدقه را بسیار بالا تراشیده، مثلا الذين ينفقون في سبيل الله، در راه الله. قرآن یک آیه، دو نه، سه نه، چهار نه، 10 20 100 آیات در مورد همین تو را ترغیب داده که اینی رقم مال به اینی قسم مصرف شود، یا مطابق رواج خود، مطابق دستور آبا و اجدادی خود، مطابق دستور قومی خود عمل انجام میده. پول خیلی زیاد مصرف میشه، بسیار به اخلاص و صداقت، اما خلاف طریق پیغمبر. در بعضی جایی که مطابق طریق پیغمبر باشه اخلاص نمی باشه، ریادش می باشه. پیروی از هدایات پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم بنده را از چند چیز نگاه میکنه؟ از غلو و تفرید در دین مسئول میدارد. غلو زیاده روی را میگه. غلو دو قسم است، یکی بر حق است، یکی ناحق است. وقتی از حدودی که الله وضع کرده او طرف شدی، غلو یا چیسته افراط است، زیاده روی بی جای است. در هر وقت که امت مبتلا به گمراهی و شرک شده از غلو، از اینمی را گمراه شده. قوم نوح علیه السلام که مشرک شد توسط 5 نفر اولیاء تصویرایش نکشیده بود، در مورد از او غلو کرده. نصارا که گمراه شده در مورد کی غلو کرد؟ عیسی علیه السلام. یهود که گمراه شده در مورد عزیر علیه السلام غلو کردن. در مورد یهود در مقابل عیسی علیه السلام باز تفرید کردن، گفتی ولد زناست، نعوذ بالله. امروز در امت پیغمبر صلی الله علیه السلام هر قدر گروه ها و فرقه های را که میبینی که گمراه شده، حتما اول دروازه گمراهیش فقط غلو است، زیاده روی در حق کسی کردن. امروز اگر سخن امام ابو حنیفه رحمه الله بالاتر تراشیده میشه در مقابل سخن رسول الله صلی الله علیه و از چی است؟ از غلو است، افراط است. امروز سخن پیر صاحب اگر از قرآن کدام بالا میترشم چی است؟ غلو است. در حق علما ما رقم شده. لیکن پیروی رسول الله انسان از غلو چی میکنه؟ بالکل نگاه میکنه، نمیگذاره تا که تو افراط بکنی، از حد بگذری، و نه تنقیص کنی، تفرید کنی که تو یک چیز ندانی. بنابراین باید بدانیم که از نواقض احسان چی است که احسان از بین میره؟ شرک آوردن به الله جل جلاله، بدعت و پیروی از آن. چرا احسان خو گفتیم که دو چیز شد، خالص بودن عمل برای الله، اگر شرک کنی خالص نشد. دوم موافقت کی؟ روش رسول الله، که بدعت کنی خو موافق روش نشد. پس احسان که از بین میره توسط چی میره؟ دو چیز، شرک و این طرف بدعت. اخلاص شرک از بین میبره و موافقت سنت چی از بین میبره؟ بدعت از بین میبره. از او خاطر میگه و تفرید و سهلنگاری در امور دین است، یا احسان از بین میبره. پس شخص مشرک، بدعتکار، غالی
که زیاده روی میکنه و سهلنگار که هیچ توجه به دین نداره و تفریطکار که تنقیص میکنه، همه در دایره بدکاران شاملند. خیلی آدم چه قسم احسن و عملا بکنه، عمل بهتر انجام بده، قطعا نمیتونه. آلی برای ما درجات احسانه. مؤلف رحمه الله بیان میکنه که احسان دو درجه داره، یکی واجب یکی مستحب. اول احسان واجب است که عبارت از ادای فرایض و واجبات است. کدام چیزایی که عمل کردن از او سری تو حتمی است و باید با اخلاص تام با الله جل جلاله و با متابعت از اوامر پیامبر صلی الله علیه وسلم بدون افراط و تفریط چی شود صورت گیرد. نماز فرض است، پیشین نماز فرض است، نماز خفتن فرض است، خواب با وجه درستش 4 رکعت فرضه، همینطور بخوان که هیچ پرسان نکو دیگه، موافقت نقشه رسول الله را بکن. این احسان واجب است. دوم احسان مستحب است. او چی را میگه؟ عبارت است از تقرب جستن به الله متعال با ادا نمودن چی؟ نوافل بر علاوه فرایض، در پهلویش از مستحبات، از امور زیاده، عبادات زیاده دیگه هم در پهلویش بکن، به خاطر که نقصان و خلل در او عبادات پیدا نشود. یک مقدمه است، تو را دیگه هم تکمیل میسازه، تو را دیگه هم تکمیل میسازه. کالا را پوشیده لیکن اول غسل کرده، بعد از کالا پوشیده، بعد از باز خواب مویای تا شانه میکنی، خواب چیست؟ خدا زیبا و زینت میدی. یکی اصلیش است که برقرار میشه، یکی امور زوایدش، امور زوایدش توسط نوافل میشه و تکمیل نمودن عبادات. چی رقم؟ با مراعات کردن مستحبات و آداب آن و پارسایی و خودداری از مکروهات. پارسایی پرهیزگاری را میگه از چی؟ از مکروهات و از اموری که بنده در حلال و حرام بودن آن مشتبه میگرده. خلاص شک برات پیدا شد، فقط پای بگیر. شک امروز مردم میگه چطور کنیم؟ یقین به الله بکن. پیغمبر اسلام گفته الحلال بین و الحرام بین و بینهما مشتبهات. حلال واضح است، حرام واضح است، لیکن در بینش امور مشتبه می باشه. فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدینه و عرضه. کسی که از شبهات خدا نگاه کرد، دین خدا براحت داد، پاک کرد و آبروی خدا. نه مردم در موردش گپ میزنه و مثلا چه آسان گپ است. شکیت پیدا شد بکسان، دع ما یریبک الی ما لا یریبک. دین به الله قسم همینطور آسان است، حق همینطور واضح است، هیچ که پرسان نکن. خب لیکن ما خدا در تجاهل میزنیم، در کوچه اصلا چپ میریم، میفهمیم که دین شبه است، بازم چیست؟ جستجو میکنیم. شیطان برای ما دلایل چی را بگوی دیگه، دلایل پیش کرده رایسته که تو حق داری، در این دولت تو هم حق داری، دزدی کو خیر است، تو هم اینطور هستی. اینطور دلایل برات پیش کنه که تو را قناعت بده شیطان. اما کسی که دین خدا نگاه میکنه و فقط میبینه که حلال واضح است میخورشه، حرام واضح است خودداری میکنه، مشتبه که پیدا شود ترک میکنه. احسانگر الله جل جلاله چنان بپرستد که گویا او را میبیند و در ادای عبادات کوشا بوده تا حد توان و با وجه احسن به انجام برساند و خود را به چیزی که بالاتر از طاقت و توان اوست مکلف نسازد. اینی را اتباع میگه. یکی ابتداع است، یکی اتباع. عالی بس وسوسه نکن. بسیار شیطان لعین گاهی اوقات کار دیگر را میکنه، میبینه که اینی آدم خیلی در دین پابند است، با زور وسواسی میسازه. یک بچه جوان آمده که ما اونجا وضو میکنیم، باز پای در چپلک که میکنیم، چپلک خام خواه کمی چرکین میباشه، باز که میم سری فرش پای میمانیم، این فرش نجس میشه. ما برش میگم که او جناب تو چه فکر داری که مردم نعوذ بالله که از بیرون میاین کلشان یک دفعه در جوی نجس پای خدا میشه بازی جمعه، یعنی که وضو کرده میاد؟ چرا این وسوسه را پیدا کرده راستی؟ تابعداری دین بکن. احسان نمیر هم میگه که تو زیاده روی نکنی، اینجا خودت تکلف واقع کنی. ریشه مانده شریعت فقط در ظاهر آب آمد خلاص، یک خلال بکو خیر و خلاص. اینطور نکده که در داخلی ریش آبا را برسان. یک تعداد شیخای را ببینیم که میزن از این طرف که از این طرف که از این طرف که از این طرف، یک کوزه آب تنها سر ریش چی میکنه؟ مصرف میکنه. نه، دینی را نمیگه، تعمق نیست، تنطع تکلف در دین نیست، فقط نقشه رسول الله را تعقیب کرده برو. ما تو از پیغمبر کرده بالاتر، نه پاکی را دوست داریم و نه مقامی ما بالاست. کدام مرحله دینه که پیغمبر عمل کرده اون مرحله را تو عمل بکن، زیاده روی نکن. از خاطر میگم
و در ادای عباداتی که او را به الله جل جلاله نزدیک می سازد و در توان او است سهلنگاری نکنه. میفهمی اینی عمل مرا به الله نزدیک میکنه. همون عمل از خود کن. احسان در هر عبادتی بر طبق کم و کیف آن وجود داشته و مرتبط به اخلاصمندی شخص و حس پیروی او از راه و روش پیامبر صلی الله علیه و سلم است. اگر انسان احسان در عمل میکنه اول احساس تابعداری رسول الله را داره. سلام میپرتم به خاطر کی پیغمبر علیه السلام سلام انداخته، چه قسم انداخته، بالای کی انداخته، خلاص همین احساس پیدا کو، همین عمل انجام بده. اینی را مردم میگه احسان. اگر نیکی این احساس تطت نباشه، دو برادر با هم روبرو میشن، صبح بخیر، شام بخیر، خلاص عجیب است، احساس نداره. این عمل پیروی است پیغمبر صلی الله علیه و سلم نشد. مثلا احسان در وضو با کامل ساختن فرضها و سنن و مستحبات و آداب آن و تجاوز نکردن غسل اعضا، یعنی غسل اعضا، شستن اعضا از حد مشروع آن می باشد. حالی اگر از 3 کسی 4 دفعه او پرتافت مخالفت طریقی رسول الله صلی الله علیه و سلم با وصفی که توسط از پاکی زیاد شاید بیاید، لیکن نه، تو اینجا پیروی رسول الله صلی الله علیه و سلم. حد داره، شریعت حد داره، تو نیست که تو به حد روان شوی. و احسان در نماز بر پاداشتن آن در اول وقت آن و مراعات کردن آداب آن با خشوع و آرامی و اطمینان قلب می باشد و بنده باید چنان به اخلاص و ادب آن را ادا نماید گویی که این آخرین نماز است که ما بعد از این وفات میکنم و دنیا را ودا میگوید. فرضها و سنت های نماز را کامل و بدون کم و کاست ادا نماید. نکنه نه من سنت خفتن 4 رکعت میخونم، کم است 2 رکعت. نه، سنت سوبکی را پیغمبر علیه السلام قل یا ایها الکافرون پشت در رکعت دوم قل هو الله احد خواندم. نه، من سوره بقره را دیش میخوانم. تو سبک خوانده. نه، من دراز میخوانم. این دین نیست. دین فقط تابعداری پیغمبر صلی الله علیه وسلم. از خاطر اینجا میگه بدون کم و کاست گویی که الله جل جلاله میبیند. و احسان در زکات و صدقه آن است که بنده آنچه را به مستمندان میدهد خاص به خاطر خوشنودی و تقرب جستن به الله جل جلاله و نائل آمدن به رحمت او تعالی و ترس از عذاب آخرت و حول و هراس های آن روز باشد و به کسی که خوبی و احسان نموده انتظار پاداش و سپاس و عمل متقابل را نداشته باشد که او به قدم خوبی کنه و نه هم به خاطر ثنا و ستایش مردم باشد و در برابر آنچه بخشش نموده منت و آزار به فقیر نرساند که من قیتو اینطور خوب کار کردم. چرا یا لا تبت یا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والعذا گفته. و به گونه‌ای که فقیر را دشنام دهد یا بر او فخر فروشی و تکبر ورزد، این سبب بربادی عملش است. و مالی که انفاق میکند باید حلال و مورد پسند باشد و مالی خراب و پست و بیارزشی که نفس از آن احساس نفرت میکند را به فقرا ندهد. همچنان در دادن زکات یا صدقه به فقیر و محتاج سهلنگاری و امروز و فردا نکرده بر وی سخت نگیرد، از تکبر بر او و چیز ریا و شهرت و نیکنامی اجتناب ورزد که من اینطور شوم. اینی رو احسان میگه. احسان در صدقه، احسان در زکات، احسان در نماز، احسان در چی است؟ بگه در وضو کلش احسان است. احسان در سلام، احسان در قضای حاجت، احسان در خواب مطابق طریقی کی؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم. همچنین در سایر عبادات و معاملات بر مسلمان لازم است احسان را مراعات نماید و هدایت و راهنمودهای پیامبر صلی الله علیه و سلم را مد نظر گیرد. بدون شک کسی که در جستجوی احسان بوده و بر عملی نمودن آن حریص باشد امید است که موفق به آن گردد. چرا کسی حرص میکنه خامخا الله برش نصیب میکنه؟ دلیل از ابو دردا رضی الله عنه روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید انما العلم بالتعلم. علم توسط چی حاصل میشه؟ لدنی نگفته پیغمبر علیه السلام. این کلمه انما برای حصر است. حصری را میگه مل علم الا بالتعلم. نیست علم مگر به فراگیری. از این معلوم شد که علم لدنی نیست. این برای حصر است. پیغمبر علیه السلام میگه علم توسط تعلم حاصل میشه. تعلم که نباشه علم از کجا حاصل شه؟ از ابو خاطر صحابه کرام چقدر محنت کشیدن در حالی که مرتبه پیغمبر چقدر است. یک صحابی را او همینطور نکرد که دست در دل اینی جشمه گرفت و کلی علوم در سینهش می آمد. امروز پیر صاحبای ما مردم در 1 ساعت این در کجا میرسانه؟ علمش تکمیل میکنه کجاست؟ و انما الحلم بالتحلم.
صبر و بردباری شکیبایی این توسط تحلم است. برداشت تکلیف بکو، مشقت بکو، رنج بکش، بعد از تو بردبار میشی، بعد از صبرناک میشی. سر تکلیف نامده صبرناکی از کجا معلوم میشه؟ اونجا الله تو رو امتحان میکنه. ما و شما قرار دین پذیرفتیم، کس سر ما نبت میگه هنوزم قدری ما را میکنه؟ نه، بانکی سر امی عقیدت، سر امی عملت مردم تر آزار بده، اذیت بده، بکشته. پیغمبر علیه السلام ببین هجرت چرا میکنه؟ مکه را چرا ترک میکنه؟ ها؟ وطنی خدا، قوم خدا، قارب خدا چرا میگذاره؟ خاطر دین. امی ساعتا، امی حالتا امروز سری مسلمانای واقعی میاد، به این شکی نیست. مردم کدام معامله قطعش میکنه؟ سلامت علیک نمیکنه، هیچ نوع بری تو دست پیشی نداره. اینجا در حدیث پیغمبر اسلام میگه من یتحرى الخیر یعطى، کسی که در جستجو و تلاش در طلب خیر باشه داده میشه برش. که خیر باشه، طلب خیر از کجاست؟ اگر تو از خانه قدمی ترنجه نکنی، اینجا در درس نبی، تو این گپا را بشنوی نمیشنوی. کسی که در تلاش است الله برش میده، که در تلاش نیست از کجا شود؟ در تلاش دین نباشی تو دین بفهمی این شده میتونه. تمام عمر خودم در دریوری تیر میکنم، میگم من دین یاد بگیرم. تمام عمر در دیقانی تیر میکنم، دین یاد بگیرم. تمام دین در دکانداری تیر میکنم، میگم نه دین یاد بگیرم. او برادر چه قسم تو دین یاد میگیری؟ از کجا یاد میگیری؟ من خو وظیفه‌ام دریوری است. 3 بجه ببرم 11 بجه شو پس آمده. فقط چیرا سواری را میشناسم که کجا استاد است، چه قسم دست برم میده. ال تلاش است، بده یک مهارت داره ورا که پرسان نکن. خود از کوچه چپ میزنه در سرک عمومی خدا میرسانه، از پلیس و از چی تیر میکنه که اینجا سواری زیاد است. یاد داره، اما طلب دین نکرده. طلب دین کجاست؟ پیغمبر علیه السلام میفرماید و من یتق الشر یوقع. بله، کسی که خودداری از شر میکنه نگاه کرده میشه. انسان وقتی که از شر خود نگاه میکنه الله تعالی نگاه میکنه. خود شر کدام است؟ شر چی است؟ آن چیزی که خلاف شر است کل شر است. کاری خلاف شرع را نمیکن. نماز خفتن است، در جماعت میخوانم، خوب میخوانم، از شر خدا نگاه میکنم. نماز خفتن است، این طرف شواکوت است، این طرف تلویزیونی لعنتی در خانه آمده و مرا تبا کرده. صبح در نمازم خسته نمیتونم، میگم روشن نکو، تیر ازم خبری خوبی شو بند کنیشه. خلاص از شر خدا نگاه کردی. از شر نگاه کردن آسان گپ است. همان علم و دانش با مختن و صبر و بردباری با تکلیف نمودن نفس بران به دست میاد و کسی که در جستجوی خیر باشد به او داده می شود و کسی که از شر اجتناب ورزد از آن در امان میماند. الله متعال راههای بیشمار احسان را برای بندگان باز نموده است. در صحیح مسلم از شداد ابن اوس ابن ثابت رضی الله عنه روایت است که نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمودند ان الله كتب الاحسان علی کل شیء. الله مقرر کرده احسان در هر چیز باید احسان بکنی. معلم هستی درس میدی، کوشش کن که درس درست بدی. نجار هستی نجاری میکنی، کوشش کن که چیز خوب درست بکنی. الله اکبر. این نکته را اگر هر مسلمان بدان خیانت نکنه به آن چیزی که در توانش است، الله رزق با پربرکت برش نصیب میکنه. امروز همین حدیث کسی میفهمه کل در حالت دزدیدن است. انجینر دزدی میکنه، مؤسسه کار مامور دزدی میکنه، مزدورکار دزدی میکنه، نجار دزدی میکنه، گلکار دزدی میکنه، دکاندار دزدی میکنه، دریور دزدی میکنه. کلش دزدی. احسان نیست. کسی در این کارهای خود از احسان کار بگیره. من یقین دارم اگر انسان از الله خوف داشته باشه، هر عمل پیشی خود بسازه، الله اینطور یک رزق منظم و رزق حلال الله برش نصیب کنه که هیچ پرسان نکنه، بدون تکلیف، بدون قسم، بدون دروغ، بدون خود این طرف و طرف کرده. اما امروز دنیا در کدام سرحد رسیده؟ مردم چی میکنه؟ پیغمبر علیه السلام میگه که الله احسان سری هر چیز مقرر کرده. فاذا قتلتم، حتی که ذبح میکنی حیوان ذبح میکنی، فاحسنوا القتله، سیکو اگر قتل میکنی کسی را احسان در قتل بکنی. احسان در قتل کافر از قتلش جنگ داری، مقابله داری. وقتی که قتل میکنیش بینیش نبر، گوشیش نبر، چشمش نکش. الله منع کرده مصلح نکو انسان. احسان در قتل است. حتی در جنگ الله متعال اینی در تابیداری دین میگه و اذا ذبحتم، وقتی که ذبح میکنی فاحسنوا ذبحته، شما چی را
ذبح کردن خیلی خوب بکنی. اونجا ایوان استاد که دیگه دمی روش کار دا تیز کده رویست. اونجا ایوان ذبح میکنی کار دا تیز نیست، کند است. اونجا ایوان تا حالی نفسش نبرامده تو دستخوانش غرس پیدا میکنی. نه اینه باید بدانی کار دا تیز باشه. دمی روی حیوان تیز نکو کار دا، یکی به یک خب آسان بخوان شه. بعد از او خب چی که رگار قطع کو بگذار که خواب خون برای نفسش برای. بعد از او که خب سرد شد استخوانش چی کو. پیغمبر اسلام میگه ولی چیست یحد احدکم سیکو، بعد تیز کنه یکی از شما شفرته کار دی خوده ولی ریح ذبیحته، ای راحت ببخشه به ذبیحه خود. کدام حیوانی که ذبح میکنه بری از او راحت بده. بناء احسان و نیکی در هر امری بر بنده لازم است و هر چیزی نظر به قدر اندازه آن به احسان و نیکی نیاز دارد، چنان که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم احسان نمودن در ذبح را مثال زدند. پس کسی که در ذبح نمودن حیوان با روش آن حضرت صلی الله علیه و سلم مخالفت ورزد و علی ذبح را تیز نکرد و ذبیحه خود را راحت ننمود، چنین شخص در ذبح کردن خود احسانگر نیست. خیر احسان در مقابل زن، احسان در مقابل اولاد، احسان در مقابل حیوان که تو سر مرکبی تست بار سرش میاری، احسان در مقابل حتی موتری، کلی چیز احسان کار داره. خوبی بهتری ماکمی یک کار یک عمل، هر چیز الله از تو مطالبه احسان داره. این مطلب اهمیت فهم و دانستن دین را بیان میکنه. صحیح کنی که دین آدم چی رقم باید بدانه، فهم دین چی رقم است. اما طور خو نیست هر کس همیطور فتوا داده بره و روان باشه، زیرا با وسیله آن احسان کننده از راه و روش و احسان و نیکی کی آن حضرت یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم در عبادات و معاملات آگاه شده سعی میکند تا احسان را در وضو، نماز، انفاق، روزه، حج، جهاد، خرید و فروش، طعام و شراب، نکاح و بستری با همسر، صله رحم، خوبی، نیکی با دور و نزدیک، تعامل با مردم، نظر به اصناف آنها، قسم قسم مردم و سایر امور مراعات نماید. کلش احسان است، دین است. بنده مرتبه احسان را به دست آورده نمیتواند مگر به توفیق و کمک کی؟ پروردگار جل جلاله. از این رو پیامبر صلی الله علیه و سلم به امت سفارش نموده تا در عقب هر نماز بگوید کدام دعا را بگوید؟ اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادت. چقدر دعاست، دعای نیک است. یا الله مرا امداد کن، مرا کمک کن با یادی تو که ذکر تو را زیاد بکنم و شکری تو که نعمتهای تو را سپاسگزاری کنم و حسن عبادتک، بهتری عبادتی تو مرا توفیق نصیب بکن که بهتر عبادت برای تو بکنم. بدون شک مسلمان همیشه به یاری و کمک الله جل جلاله نیاز دارد تا در هر امر بنده احسان کننده و نیک باشد. الله برای شما نصیب بکنه. و صلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا الله. یا سبحان الله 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 آیت توحید بینم بر در و دیوارها. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. جانان روان خپل ارمانونو ته غم په مدینه کې جبرائیل خیږي اسمانونو ته تورا دنیا تورا
جانان روان خپل ارمانونو ته غم په مدینه کې جبرائیل خیژي اسمانونو. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. درس پنجم معنای دین اسلام است. معنای اردو کلمه شهادت، یعنی دو جمله شهادت، فضیلت توحید الله متعال و همچنان معنای محمد رسول الله برای شما ذکر کرده شد که چه قسم اطاعت پیامبر شده بیتانه و تحقیق تصدیق محمد رسول الله کی آمده میتانه. در اینجا بیان دین اسلام یا مفهومیش برای ما میکنه که دین اسلام چی را میگه، دین اسلام عبارت از چی است. مؤلف رحمه الله از آیات کتاب الله متعال جمع‌آوری کرده مقصد یا هدف دین اسلام بیان میکنه که اسلام کدام دین است و مفهومش چی است و این دین چی برتری بالای ادیان دیگر داره. از او خاطر در اینجا شروع میکنه به بیان کردن مقصد اسلام که اسلام کدام دین است. اول استدلال میکنه از آیه 19 سوره آل عمران. الله تبارک و تعالی میفرماید ان الدین عند الله الاسلام، همان دین در پیشگاه الله جل جلاله اسلام است، یعنی اون نظامی که پسندیده و معتبر به نزد الله متعال است او عبارت از اسلام است. قبل از اینکه ما اسلام بدانیم دین بدانیم. دین عبارت از اون نظام یا آیینی است که انسان در زندگی خود از او پیروی بکنه. این شامل 3 چیز است: اسلام، ایمان، احسان، که در حدیث جبرئیل امین برای ما و شما تشریح شده. زمانی که جبرئیل امین آمد از پیغمبر علیه السلام سوال کرد. اول سوال از اسلام کرده بود، بعد از او سوال از ایمان کرد، بعد از او سوال از احسان کرد. در ضمن سوال در مورد خود قیامت که پیغمبر علیه السلام جواب منفی داده، بعد از علائم قیامت کرده. اما چند روز دیگری که عمر رضی الله عنه میفرماید پیغمبر علیه السلام مرا گیر کرد، یعنی برای ما گفت که شخصی را که آمده بود سوال کرد شناختی؟ ما گفتیم که الله و رسولش میدانه. گفت هذا جبریل اتاکم لیعلمکم دینکم. این جبریل امین بود، آمده بود برای از اینکه شما را تعلیم دین بده. معلوم شد که مجموعه اسلام و ایمان و احسان عبارت از دین است. پس دین عبارت از یک نظام و آیینی که جمع شده است، مرکب شده است از اسلام، از ایمان و از احسان. اسلام عبارت از تسلیمی ظاهری را میگه. از او خاطر در حدیث جبرئیل هم تشریح شده که شهادت است و بعد از او اقامه نماز است، ادای زکات است، گرفتن روزه است و ادا کردن حج است. اما ایمان تعلق به امر باطن داره، به عقیده داره که او 6 رکن داره: ایمان به الله، ایمان به ملائکه الله، ایمان به کتابای الله، ایمان به پیغمبران الله، ایمان به تقدیر الله و ایمان به روز آخرت. این 6 رکن برای ایمان است که تعلق به عقیده داره. احسان انجام امی عبادتهای الله را به وجه درستش که خالص برای الله متعال باشه و او را به او کیفیت به سر برسانی که مثل که رسول الله صلی الله علیه وسلم رسانیده. این را به نام احسان یاد میکنه. مجموعه هر 3 چیز به نام دین یاد میکنه. پس هیچ ملت یا هیچ گروهی در دنیا تیر نشده که یک دین نداشته باشه. یعنی آن چیزی که یا از پیشش پیروی میکنه حتما داره. شما در دنیا هیچ کسی را پیدا نمیکنه، حتی کسایی که از وجود الله منکر است و هم بری خود داره. ماده پرستا، کسایی که ماده را پرستش میکنه و اون از اونمو پیروی میکنه، معتقد به اونمو گپ است. حالی دمی نظام هایی که مردم از پیش پیروی میکنه کدام نظام پسندیده و معتبر به نزد الله متعال است. در این آیت الله متعال میفرماید که دین پسندیده و نظام پسندیده که مردم باید از او پیروی بکنه و تنها اسلام است. مفهوم اسلام چیست؟ تسلیم شدن به الله، مکمل خود سپردن برای الله متعال. این اینجاست که اصلا اسلام دین کل انبیاء علیهم السلام بوده. هر پیغمبر که آمده دینشان اسلام بوده. اما
نام مجموعه شریعت پیغمبر صلی الله علیه و سلم اسلام گذاشته شد. یعنی احکامی که در اینجا عملی میشه ایران به نام اسلام نامیده شده. چرا؟ آمدن انبیاء علیهم السلام به مراحل مختلف به منزلی صنفاست که یک صنف دیگه تا که در صنف نهایی برسه و امو درجه عالی مستوای علمی خود کسی اخذ میکنه، این در امت رسول الله صلی الله علیه و سلم است و آخری استاد ازی رسول الله صلی الله علیه و سلم است. نام این نظام یا اینمی معتقداتی که ما از او پیروی میکنیم، احکامی که او را ما در سر میرسانیم، اسلام نامیده شده. چرا؟ به خاطری که سر تا سر خود تسلیم کردن به الله است که به الله خود تسلیم کنی. الله تو را فرمان داده که اطاعت از پیغمبرم بکن. از همون خاطر کل دین ما خلاصه میشه به ای که ما عبادت خالص الله را بکنیم و پیروی خالص از رسول الله صلی الله علیه وسلم بکنیم. اینجا در این آیت که مؤلف رحمه الله آورده استدلال به این میکنه که اسلام چی را میگه. در این آیت معلوم میشه که به نزد الله نظامی که تابعداریش لازم از سری مردم تسلیم شدن است. پس اسلام معنایش تسلیم شدن است. خدا بسپار، عقل نجنگانی، اینطور نکنی آرا و نظریات و شبهات کسی را در برابر احکام الله متعال در تقابل واقع نکنی که باز بگوی ای چطور میشه ای چطور میشه. نه، تو مکمل تسلیم بکیستی به نظام الله متعال. و می فرماید حالی امی که ای آیت است این الدین عند الله الاسلام، ای را کی گفته الله متعال؟ وقتی که اینمین قبل ازی شهادت ذکر کرده، شاید گواهی خود ذکر کرده، گواهی ملائکه ذکر کرده و اولو العلم ذکر کرده. شهد الله انه لا اله الا هو والملائکه و اولو العلم قائما بالقسط. الله شاهدی خود بالای توحیدی خود ذکر میکنه، شاهدی ملائکه خود ذکر میکنه، شاهدی علما را ذکر میکنه که بزرگترین شهادت است. یکی از جمله فضیلت های عقیده توحید یا توحید اینمیسته که سری توحید الله خود شاهدی داده. لا اله الا هو العزیز الحکیم، نیست معبود بر حق قابل پرستش و بندگی غیر از الله متعال کسی دیگری هم. چرا که الله زبردست ذات است، میتونه قهرن و جبرن کل گیر منقاد به نظام خود به توحید خود بسازه، اما حکیم است. چرا در او صورت باز جبر می آمد، منزله و مرتبه و مقام کسی نمایان نمیشد. نمایان خو مرتبه و مقام وقتی میشه که انسان اختیار داشته باشه که کدام را تعقیب میکنی و چه قسم تعقیب میکنی. بعد از او الله متعال میگه که این الدین عند الله الاسلام. زمانی که معلوم شد که توحید یکی از جمله اساس نظام الله متعال است، آلی میگه که مهمترین نظام یا پسنده ترین نظام به نزد الله متعال اسلام است. پس از او باز الله متعال حالات اهل کتاب بیان میکنه که و مختلف الذین اوتوا الکتاب، اختلاف نکردن کسانی که برشان کتاب داده شده، الا من بعد ما جاءهم العلم، مگر پس از اینکه علم برشان آمده بود، حاصل شد که کدام نظام به نزد الله معتبر است. پس لایق خوی بود که وقت اسلام آمد کلی از جا مکمل پیروی از اسلام میکرد، خود تسلیم میکرد. حکم الله آمد، پیغمبر جدید آمد، با شریعت جدید آمد، خود تسلیم میکردن. لیکن یا تسلیم نشدن. چرا تسلیم نشدن؟ نه قبول کردن دو راه یا دو وجه داره. یک وجهش جهالت است، نادانی، حقیقت یک شی درک نمیکنی، بعد از اون تو نمیپذیری، قبول نمیکنی. و یکی نپذیرفتن یک شی از روی عناد و ضد است. میفهمی که این چیز حقیقت داره، واقعیت داره، اما از روی ضد، از روی حسد، از روی تعصبی که تو داری او را نمیپذیری. اهل کتاب چون صاحب کتاب بودن، در کتابایشان اهمیت نظام اسلام یا او نظامی که الله متعال او مورد قبولش است توسط انبیاء علیهم السلام برایشان بیان شده بود، در کتابایشان موجود بود. آمدن پیغمبر از همه کرده مناسب و اولتر برای ازوا، اولاتر برای ازوا بود که میپذیرفتن. چرا که آشنایی با دین داشتن. اما اینجا حسد یا تعصب پرده بود که پیش روی حقیقت آویزان شد، این مردم انکار ابا کرد. قرآن خودش میگه که و مختلف الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءهم العلم، پس از اینکه علم برشان آمد یا اختلاف کردن. چرا اختلاف کردن؟ بغیم بینهم، به خاطر سرکشی در بین خودشان، تعصبی داشت، ضدیتی داشت، از خاطر انکار کرد. و من یکفر بآیات الله فإن الله چیسته؟
کسی که انکار به الله میکنه، الله فإن الله سریع الحساب، الله متعال جلد حساب کننده است. آیات های الله را، نشانه های قدرت الله را، توحید الله را میدانه، بازم سرکشی میکنه. به هر ترتیب اینجا منظور است که الله متعال امی اهل کتاب مزامتش بیان میکنه که اسباب علم برشان حاصل بود، لایق خوی بود که اول به این نظام وامی پیوستند، اولین انصار یا معاونین یا تصدیق کننده پیغمبر صلی الله علیه وسلم یا می بودند، اما تعصب و حسد مانع قبول شدن امین نظام شده. دین اینجا معلوم شد که اسلام به معنای تسلیمی است، یا تسلیم نشدن و نظامی که الله توسط پیغمبر خود رسول الله صلی الله علیه وسلم روان کرد به او تسلیم نشدن. معلوم شد که دین عبارت از تسلیم شدن است. از این معلوم میشه. در دیگه و می فرماید و من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه، کسی که غیر از اسلام دین دیگری را طلب میکنه هرگز از او قبول کردن نمیشه. خب وقتی قبول نمیشه، خیلی کی را قبول میکنه؟ کدام دینه؟ و هو فی الاخره من الخاسرین، دینای دیگره، دینایی که خود ساخته خودشان است یا دینای محرف که از زمان سابق برشان باقی مانده از او پیروی میکنه. اما دین جدیدی که استوار و استدلال و منطق است، با دلایل است، این را پیروی نمیکنه. الله متعال سرنوشت امچو مردمی که امچو دین ترک میکنه میگه که و هو فی الاخره من الخاسرین، اینمی طور آدم که نظام و آیین اسلام ترک میکنه، خود تسلیم نظام الله نمیکنه، این مردم در آخرت خیلی تاوانی است. در اینجا الله متعال که میگه و من یبتغی، اصلا قبل از این مسائل اهل کتاب ذکر میکنه و عقیده مؤمن واقعی را ذکر میکنه که به تمام انبیاء علیهم السلام ایمان داره. قل آمنا بالله و ما انزل علینا و ما انزل علی ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط و ما آتی موسی و عیسی و النبیون من ربهم، به کلگی کدام کتابی که داده شده به کلش ما ایمان داریم، بالای همه پیغمبران ایمان داریم. چرا؟ به خاطری که دینی که الله روان کرده از آدم علیه السلام تا امروز کلش دین اسلام بوده. یعنی امید دین بوده که تسلیم شدن به آیین و نظام الله، به قانون الله تسلیم شدن بود. فرق در بین این انبیاء علیهم السلام نبوده، هر کدام دعوت داده به سوی توحید الله متعال، تسلیمی به احکام الله و پیروی از روش پیغمبرانشان. این کل پیغمبران چی کرده؟ بیان کرده. لا نفرق بین احد منهم، در بین پیغمبران ما کدام تفرقه نم، تفاوت قائل نیستیم. نعوذ بالله که یکیش یک قسم دین داشته باشه دیگهش دیگه قسم، نه، دین یک قسم دین بوده، کلشان فقط عقیده توحید دعوت داده. بله در نحوه تطبیق عملی اختلافات وجود داشت، اما او سبب تفاوت شده نمیتونه. پس دین انبیاء علیهم السلام یک دین بوده و برای هر طایفه امی پیام ما داریم که و نحن له مسلمون، ما خاص برای الله تسلیم شونده هستیم. ما در مقابل نظام الله هیچ نوع سرکشی نداریم، چرا که نظامی که الله تعیین کرده برای بندگان خود در دنیا او عبارت از تسلیمی به حکم الله متعال است، در هر زمان که باشه و هر پیغمبری که آمده باشه، فرقی نمیکنه که کدام پیغمبر است. پس این تعریض بود بالای اهل کتاب که اهل کتاب با وصفی که در کتابایشان این گپ برش واضح بود که دین اسلام است و تفاوت نداره، لیکن نظر به تعصب و نعوذ بالله زدبازی و لجاجتی که داشتن از او ابا و انکار کردن. قرآن کریم در اینجا می فرماید الله متعال در کتاب خود که اینمی مردمایی که غیر از اسلام دین و نظام دیگری را برای خود انتخاب میکنه، این در آخرت خیلی تاوانی است. چرا؟ محنت و زحمت کشیده، مصرف کرده انرژی خود و کوشش کرده به خاطر حاصل کردن او دین، عملی کردن و حق شناختن او دین. چرا هر گروه باطل در تلاش عزیزته که امو آیین کی پیروی میکنه او را به مردم حق جلوه بده و ای ثابت بکنه که بله ما در راه درست هستم. الله متعال میگه حالان که این مردم ها سخت تاوانی است، در دنیا تلاش زیاد کردن که دینشان سبب نجاتشان شوه، مورد پذیرش مردم شوه، اما این دین نبوده. چرا؟ دین فقط پیش الله متعال اسلام است، تسلیم شدن به نظام و آیینی که الله متعال تعیین کرده. پس معلوم شد مؤمن اگر هر قدر تحولات سرش میایه، چون منظورش تسلیمی به حکم الله متعال است، اگر هر پیغمبر بر ما تعیین میکنه او پیغمبر است، ما از او پیروی میکنیم.
اگر موسی علیه السلام زنده باشه، اگر عیسی علیه السلام زنده باشه، هر کدامش که زنده بود در وقتش بعد از او پیروی میشد تا که امی مرحله را الله متعال تکمیل به امر پیغمبر صلی الله علیه و سلم کرد و فقط یگانه نظامی که به نزد الله قبول است اسلام است. آلی به نام یهودیت، نصرانیت یا هر نظام دیگری که کسی از او پیروی میکنه و او را حق میدانه گپش غلط و نادرست است، بلکه به نزد الله متعال مقبول نیست. از امو خاطر است که امروز یک سلسله گپا پیدا میشه، خصوصا کسانی که متاثر از دنیای غرب است، اینجا که میان میگه به الله خود برسان، به هر روی که میرسانی، فرق نمیکنه که این دوستی اگر یهود استی اگر نصارا استی. گپ قطعا غلط است. چرا یگانه راه رسیدن برای الله متعال فقط در نظام و آیین اسلام است، در کدام چیز دیگری نیست. چرا الله متعال اینجا رد میکنه که و ما یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه، کسی که غیر از اسلام دین دیگر طلب میکنه هرگز از او قبول کرده نمیشه. پس کسایی که پشت نظام دیگه میره اینا درست است. این موضوع اگرچه در مرتبه دین با امرای اهل کتاب مورد جر و بحث شده، آلی در مستوای مسائل فرعی ما و شما هم امی گپ وجود داره. ما شعار ما چیست؟ تسلیمی به کتاب الله و سنت رسول الله. پیش ما آرا و نظریات مردم یا علما قابل چی نیست. ما مراجعه به کتاب الله و سنت رسول الله میکنیم. بله سخن کدام عالمی که موافقت با کتاب الله و سنت رسول الله داره به سر دیدی ما قابل قدر است، احترام برش قائل هستیم. اما هرگاه سخنشان مخالف بیه این قابل قبول نیست. چرا؟ به خاطر که ما مامور به شدیم که تسلیم به حکم الله باشیم. الله ما را این حکم کرده. در او زمان یهود و نصارا اینمی قسم برشان دعوت داده میشد که بی که تسلیم شویم به حکم الله، ولی تنها به زبان نه، عملا دیده شد که راستی ما تسلیم به حکم و نظام الله هستیم. اما امروز هم اینمی قسم با هر برادر مسلمان خود آدم گفته میتونه، هر کدام میگه نه فرقه ما حق است، فرقه ما حق است، هر کدام دعوا داره. اما حق کدام است؟ حق است که الله فرموده، حق است که پیغمبر الله فرموده. به کی به تسلیم شویم؟ نه کتاب احمد، نه کتاب محمود، نه کتاب فلان، نه به کی به کتاب الله رجوع. نه رأی احمد، نه رأی محمود، نه رأی فلان، به رأی رسول الله صلی الله علیه وسلم که پیغمبر از عقل خود نمیگه، بلکه و ما ینطق عن الهوا ان هو الا وحی یوحى. آسان گپ است. در اونجا است. در دیگه آیت و می فرماید فالهکم. پس از این آیت معلوم شد که اسلام عبارت از تسلیم شدن است به احکام الله متعال. در دیگه جای می فرماید در سوره حج و آیه 34 فالهکم اله واحد فله اسلموا. اله شما اله واحد است، برای از او شما چی بکنید؟ تسلیم کنید خدا. الله متعال می فرماید و بشر المخبتین. پیغمبر علیه السلام بشارت بده کسایی که تابعدار است. مخبت کسایی را میگه که تواضع میکنه، خدا کم می شماره، بلند نمی شماره، خدا تکبر نمی کنه. اصلی گپ اینجاست. الله متعال در اینجا بیان میکنه که ما برای هر امت یک قربانگاهی را جور کردیم که در اونجا یا باید نام الله را سری در وقت ذبح بگیره. اینمی قسم اینطور نیست که این در یک امت خاص باشه، بلکه الله راه عبادت برای امتهای سابقه ساخته، برای شما هم ساخته که یکی از جمله عبادات الله متعال ذبح حیوانات است، اما به نام الله متعال، خصوصا در ایام حج. مراد از منسک در این آیت قبل از ذکر شده، مراد از این منسک جاهای عبادت هم میگه گفته میشه و خصوصا قربانی در اینجا مراد است، به خاطر که در آیت الله متعال یادآوری نام الله را گفته در وقت ذبحش. در اینجا الله متعال میگه که فالهکم اله واحد، معبود بر حق شما یک الله هست، کسی دیگری الله شده نمیتونه. پس وقتی که معبود بر حق یک الله است، همه انعامات از جانب الله، فرمان روایی تنها از الله میچله، باید شما فقط خود بسپاره به الله متعال. سپردن ای را میگه که کدام حکم الله براتون میکنه امور بپذیره. اینجا عقل نمی جنگانه. اکثر مردم امروز شاید پیدا شود که وی یک خانه گلی را در پشت سرش طواف چرا بکنیم؟ در صفا و مروه گردش چی مفهومی داره؟ شیطان زدن چیسته؟ اموجا جمره زدن ای چی مفهوم داره؟ در عرفات استاد شدن چی مفهوم داره؟ این قدر مالای زیاد در حالی که اون مردم خیلی زیاد مالدار است، فقیر هم وجود نداره در اونجا، چرا این کشته شود؟ سوالات خیلی بس بزرگ پیدا میشه در فلسفه حج. دشمنای دین از اینمی نوع شبهات کار میگیره و همه قسم سوالا را میکنه.
قرآن کریم کلی گپا را در یک کلمه خلاصه میکنه. فالهکم اله واحد، معبود شما یک الله است. پس الله هست، معبودی بر حق است، تو خود به او تسلیم کرده ای، فله اسلموا، بله بر از او تسلیم شوی. چیزی که فرمان میده عقل جنگی نکن. تو در ظاهر برات یک کار نعوذ بالله ناگوار معلوم میشه، اما در حقیقت او بسیار گوار است. یکی از گوارایش اینمیسته که اینجا پیروی عقل نمیشی، پیروی نقل میشی، پیروی الله متعال است. اینجا امتحان میدی که یا الله ما واقعا تسلیم هستم. عقل نمیگه، لیکن چون که ما به تو تسلیم هستم انجام میدم. فله اسلموا و بشر المخبتین، کسایی که فروتنی میکنه، تکبر نمیکنه، خود کلان نمیتراشه، الله متعال پیغمبر علیه السلام میگه که این مردم را بشارت بده. معلوم شد که میدان از کسانی هستند که تواضع میکنه، خود کلان نمیتراشه. همیشه اگر کسی عالمی برجسته است، کسی است که متواضع است. اگر کسی در بین مردم محبوبیت داره، امو کسی است که متواضع است. کسی که کمکی کبر داشته باشه، قدرت الله متعال است، نه مخلوق او را دوست داره، الله قطعا او را دوست نداره. از همون خاطر است تواضع یا فروتنی یکی از جمله اسبابی است که سبب رفعت درجه انسان میشه، سبب قبولیت انسان در بارگاه الله متعال میشه. آدم علیه السلام چقدر فروتنی کرد و ابلیس لعین چقدر تکبر کرد. در اینجا و اسلموا معنی است که شما به الله خود تسلیم کنید. به الله تسلیم شدن امی دین است، امی نظام است که به نام اسلام یاد میشه. و می فرماید در سوره آل عمران آیه 20 باز که وقل للذین اوتوا الکتاب والامیین، بگوی پیغمبر علیه السلام به او کسانی که چی هستند کتاب برشان داده شده و او کسایی که امیین هستند، به هر کدامشان بگوی. چی را بگوی؟ برشان بگوی اسلمتم شما والامیین، کسایی که امیست نوشتن و خواندن نمیتونه، برای از اون بگوی که مراد از پیش اهل مکه است. اسلمتم، آیا شما اسلام آورده؟ یعنی خدا به الله متعال تسلیم کردی یا نه؟ این را از پیششان سوال بکن. اگر یا گفتن که بله ما تسلیم شدیم، فین اسلموا فقد اهتدوا، در صورتی که خدا به احکام الله تسلیم کرده باشه سراسر، این نمیسته که یا راهیاب هستن، در غیر از این راهیابی وجود نداره. پس معلوم شد که الله متعال راهیابی را منحصر در تسلیم شدن به نظام الله کرده. هر کسی که به نظام الله تسلیم است او راهیاب است، در غیر از او راهیابی برش نیست. بعد از او چی میفرماید؟ بعد از او میفرماید و ان تولوا، اگر و اعراض میکنه، چی نمیپذیره، خدا به الله تسلیم نمیکنه، دیگه فانما علیک البلاغ، سری تو فقط رساندن است، مسئولیت تو ادا شد. والله بصیر بالعباد، الله بالای بندگان خود خوب بینا هست. در اینجا الله متعال می فرماید که بگو برای کسانی که کتاب برشان داده شده و قل للذین اوتوا الکتاب، بگو برای کسانی که کتاب برش داده شده، والامیین، به کسانی که ناخوانده نانویسنده هستند که اهل چیست؟ مکه یا کفار مکه است. چرا و کتاب و این گپا امروزشان موجود نبود. فقط برای ازا پیام است که آیا شما تسلیم میشه به نظام الله متعال؟ اگر تسلیم شدن راهیاب شدن، بس. اینجا فرقی نداره که فلان از کجاست فلان از کجاست. دین اسلام همه گیره میپذیره، تفاوتی وجود نداره. گپ تسلیم شدن است. معلوم شد که هر قدر به الله متعال تسلیم هستی، اما قدر مرتبه بالاست. بعد از الله متعال میفرمه اگر نیکی اعراض میکنه، خدا تسلیم به نظام الله نمیکنه، پیغمبر علیه السلام الله تسلیم میده، بالای تو فقط رساندن است. راهیاب شدن از یا را عذاب دادن یا ندادن کاری تو نیست، تو مسئولیت خود ادا کرده باش. در اینجا گپ دیسته که الله متعال پیغمبر خدا مکلف به این میسازه که تو برش امی پیام برسان که دین ما اسلام است. فقط نظامی که ما پیروی میکنم تسلیم شدن به الله متعال است و این امری است که پیغمبران شما امی گپ براتون آورده بود. باید به تسلیم شیم، کلام الله را بپذیریم. خلاص ما به خود دعوت ندادیم که نعوذ بالله ما معبود باشم، به الله دعوت دادیم، خلاص مسئولیت خود ادا کردیم. بعد از اگر نیکی نمیپذیره، بس سری تو رساندن بود. والله چیست؟ بصیر بالعباد، الله بیننده است بالای بندگان خود. حالات از را مراقبت میکنی، طور نیست چند روزی که انسان خوب خوش عیش میگذره یا کشوفش زندگیش خیلی برابر میباشه یا ناز و نزاکت برش پیدا میشه، به این فریب نخوره.
الله متعال کل حالات انسان مراقبت میکنه، مطابق از او فیصله میکنه. پس در این صورت که حجت سر تمام شد. چرا پیغمبر الله متعال پیغمبر مکلف کرد که تو با دلایل، با استناد از دلایل و منطق عقیده توحید و نظام الله را تشریح کو به مردم و بگو که اصل نام دین ما، روح دین ما و جوهر دین ما فقط تسلیم شدن است، به الله خود سپردن است. اگر این را پذیرفتن خلاص یا راه یاب هستند، غیر از او راه یابی نصیب کسی شده قطعا نمیتونه. از امو خاطر است تو مسئولیت خود ادا کردی. بعد از الله متعال میبینه حالات هر کسا که کدام نفر کدام طرف رفان است و چی میکنه. این کار الله متعال است. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. جانان روان خپل ارمانونو ته غم په مدینه کې جبرائیل خیږي اسمانونو ته تورا دنیا تورا جانان روان خپل ارمانونو ته غم په مدینه جبرائیل خیږي اسمانونو ته غم په مدینه کې بلال اذان کوي منبر باندې پسلګو سلګو ہے خلق را غواړي وصیتونه. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله الحي القيوم يا سبحان الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الحي القيوم يا سبحان الله الحي. بسم الله الرحمن الرحیم. رؤیت الله یعنی دیدار الله برش نصیب شود. آیت 15 و 16 سوره طفیفین در آخر جزء قرآن کریم که الله میفرماید کلا نه. مشرکین مکه اول عقیده به این نداشتن که قیامت قایم شود بعد از او حساب کتاب شود. باز یک تعدادی از یا قائل به این بودن که اگر قیامت هم قایم شود، چون ما در دنیا همینطور رسوخ داریم، همینطور قدرت داریم، مال و دولت داریم، در اونجا هم همین قسم می باشیم. اکثر انسان حالت بعدی خود قیاس سر حالت قبلی میکنه و انسان همیشه طبیعتش همین رقم است. حالا هم یک تعداد مردم که وقتی سر و سامان زندگیش خیلی برابر باشه فکر میکنه همیشه ما همین قسم هستم. حتی هم پیری در ذهنش نمیاد که یک روزی ما پیر میشم. دیگه حالتهای انقلابایی که در زندگیش پیدا میشه او هم تصور نمیکنه. یکی از جمله راههایی که انسان در غفلت میندازه اینه میست که انسان هیچ وقت ما بعد خدا تصور نکنه، در او تعامل نکنه، فکر میکنه همیشه همی رقم هستم، همی جوانی، همی صحت، همی مال، همی اولاد، همی گپا هست. از همون خاطر است که باز راه غرور و تکبر در پیش میگیره، دیگه مردم حقیر بشماره و این سبب واقع شدن در گناه ها میشه. مشرکین مکه هم همینطور بودن که دنیا را قیاس با آخرت قیاس سر دنیای خود کردن. در دنیا خود اول شور و زور از یا مسلمان ها در
دوران اول خیلی کم بودن، کمزور بودن، مردم غریب، فقیر، غلام، مسکینا همراه پیغمبر صلی الله علیه و سلم شده بودن. زور و شور از یا بود، فکر میکرد امی زور و شور هم همیشه دائم باقی میمانه و اگر در جهان دیگر برویم باز امی. و این تصور خیلی غلط و نادرست بود، بلکه الله متعال در دنیا وانمود ساخت که نه این حالتتان به این منوال باقی نمیمانه، حالت تغییر میکنه. روزگاری که امو مردمایی که سری شکمای غلاما سنگار میگذاشتن، حال دیگه در آخرین مرتبه قرار گرفتن و امو غلاما را الله متعال عزت بخشید. این در دنیا شد، در آخرت خو برالا گپ است. از او خاطر الله متعال می فرماید این کلا، اینطور نیست که مردم ها گمان داره هم عن ربهم یومئذ لمحجوبون. این مردم ها از پروردگار خود در این روز، یعنی در روز قیامت چی هستند؟ در روزی که روبرو به امر الله متعال میشه محجوب هستند. محجوبی معنی که الله یا خدا بر از نشان نمیده، یا از این نعمت بزرگ الله محروم است، برشان حاصل نمیشه. از اینجا واضح میشه که خب نعمت اعلا این نمیسته که دیدار الله نصیب انسان میشه. دیروز ما گفتم که دیدار الله فوق همه نعمت است، چرا که همه نعمت ها را وقتی دیدار الله نصیبی کس شوه، الله نصیب شما بکنه، دیگه کل نعمت ها فراموش میشه. ثم انهم، بر علاوه که الله متعال یاره در سجین قرار داده ارواحشان در جایی که خیلی بد است، خیلی بدبو است، خیلی زحمت و عذاب ده او است، بر علاوه از رویت الله محروم، از او کدم بالاتر ثم انهم لصال الجحیم، یا داخل شونده بر آتش گرم هستند، آتش داغ، در اونجا داخل میشه. معلوم شد که شرک اینطور یک پدیده است که سبب محروم شدن از دیدار الله متعال، سبب رفتن روح انسان در سجین و سبب از که سبب داخل شدن در آتش داغ است. این آیت الله متعال است. الله تعالی ترجمه را کردم، الله تعالی شرک را نمی بخشد و از مشرکان چیست در نمیگذرد، قطعا عفو برش نمیکنه، از مؤمن عفو میکنه. گناه های ما و شما اگر توبه نکنیم در مشیت الله قرار داره، امید است که الله متعال معاف کنه، نظر به او رحمت و کرمی که سر بنده خود داره. اما از مشرک هیچ چیزی معاف نمیشه، الله متعال در گذر نمیکنه. پس وقتی که شرکی طور است، معلوم شد خود به خود فضیلت توحید الله. این دعوا را که ما کردیم که شرک الله در گذر نمیکنه از خود میگه؟ نه، بلکه آیت قرآن است. بلکه عذاب دردناک و دائمی را بر آنان مقرر نموده اگر توبه نکنند و بر شرک بمیرند. چنان که میفرماید الله متعال اینجا چی میفرماید؟ ان الله لا یغفر، یقینا الله متعال بخشش نمیکنه ای یشرک بهی، که شرک کرده شوه امرای الله متعال، و یغفر ما دون ذالک، میبخشه او گناهایی که کم در مرتبه پایین از شرک است. برای ما واضح شد که بزرگترین گناه شرک است. شرکی طور گناهی است که اعمال صالحه انسان هم مکمل از بین میبره و انسان هم مستحق جهنم میگردانه. اما گناهایی که کم از شرک است الله متعال معاف میکنه، در مشیتش قرار داره. و یغفر ما دون ذالک، خب برای کی؟ لمن یشاء. ما که مشیت یاد میکنیم این نمی گپ است. کسی الله را مجبور کرده نمیتونه برای بخشیدن گناه. اگر واسطه و وسایل نه، الله مختار است. اگر الله به روی کسی را ببخشه، ما دو قسم شفاعت داشتیم، اذنی که الله اجازه کنه و یکی قهری که الله اجازه نکرده باشه. مثل که مردم ما عقیده داره که فلانی نازدانه است، خیلی رویدار است پیش الله متعال، یعنی الله قانونی خود به خاطر همین نازدانی خود میده میکنه. این گپ غلط است، چرا که در اینجا صفت مجبوریت بالای الله میاد که الله مجبور میشه به خاطر رویداری از او، و الله از هر قسم عیب و نقصان چیست؟ منزه و پاک است. این هیچ امکان نداره. اینجا از خاطر میگه لمن یشاء، هر قسم گناه که از شرک پایین است در مشیت الله قرار داره، کسی را معاف میکنه الله متعال، کسی را مطابق گناهش عذاب برش میده. و من یشرک بالله، کسی که شرک ورزید به الله متعال، فقط ضل ضلالا بعیدا، یقینا گمراه شد. خود چه رقم گمراهی که خیلی دور از حق است. مشرک از راه حق سخت دور میشه. یک انسانی که گناه میکنه بله دور میشه، لیکن به او اندازه نه. باز امیدی ازی است، توبه میکنه یا الله بخشش میکنه. خب و از عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: من مات و هو یدعو من دون الله، کسی که وفات میکنه در حالی که طلب میکنه
یدعو مانا در وقت مشکل خود حاجت خود آواز میده غیر از الله ندن شریک دیگری را. چرا؟ همونطور صفتی که برای الله ثابت است میگیره به مخلوق ثابت میکنه. حاجت روا و مشکل کشا بلا اسباب الله هست. این مرد که آواز به کسی دیگه میده در حالی که این اسبابی کمک و مساعدت همراهش موجود نیست. یک ولی که در قبر دفن است، یک پیغمبری که وفات کرده همراهش اسباب ظاهری وجود نداره، چطور میتونه همراه تو کمک بکنه؟ پیغمبر علیه السلام میفرماید کسی که آواز میده در مشکل خود یا حاجت خود میخواه غیر از الله کلگی شامل است. از ملک گرفته تا پیغمبر، از پیغمبر گرفته تا ولی را، از ولی گرفته تا انس جان کلگی را. این سخن ما نیست، سخن رسول الله صلی الله علیه وسلم است که این شریک طلب میکنه در وقت حاجت خود دخل نار، در آتش داخل است. و صیغه ماضی به خاطر ذکر میکنه که امر محقق است. مثل که ما و شما یک کار وقتی که خیلی یقینی باشی که انجام میدم میگی کار شده فکر کن، اینطور فکر بکن که کار به سر رسیده، از دست که اطمینان داری، اسباب و وسایلش مکمل برات مهیاست. پیغمبر علیه السلام میگه کسی که غیر از الله از کسی دیگری حاجت خود طلب میکنه آواز برش میده برای رفع مشکل خود، نعوذ بالله الله نگاه کنه آدم او در آتش داخل است. و قلتو ابن مسعود رضی الله عنه میفرمه که وقتی رسول الله طور میگه که کسی که غیر الله را دیگه کس در حاجت خود میخوانه دیگه در آتش داخل میشه، از این گپ مفهوم مستفاد میشه. چی مستفاد میشه؟ میگم من میگم که قلت انا ما گفتم من مات کسی که بمره و هو لا یدعو لله ندا و او آواز نداده به امر الله شریکه، کدام کسی دیگر آواز نداده، هر حاجت و مقصد خود از الله متعال خواسته، دخل الجنه، این در جنت داخل است. دیده که از دو امر متضاد، از شرک و از توحید، دو ثمره متضاد به دست آمد. ثمره کسی که در وقت حاجت و مشکل خود غیر الله را آواز میده، ثمره چی است؟ دخول آتش. اما بالمقابل ضدش اگر توحید یعنی همه حاجت و مشکل خود از الله متعال میخواه، دخل الجنه میشه. این حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم است، ترجمه را گفتم. معنای شرک این است، حالی که فهمیدیم که توحید الله ضد شرک است و شرک چی را میگه؟ که با الله جل جلاله کسی دیگر را بپرستی یا خود عبادت بکنی، مثل که الله را عبادت میکنی. عبادت از چی چیز مرکب شده پشتی سر تشریح میکنه انشاءالله در این کتاب میاد. در عبادت 4 چیز است: محبت کامل، عاجزی کامل، طمع، امید داشتن و ترس داشتن. اگر ترسی که از الله داری از کسی دیگر به اون مقدار داشته باشی، این پرستش از اوست. اگر طمعی که به الله داری از کسی دیگر همون قدر طمع داشته باشی، پرستش همون مخلوق است. اگر محبتی به اندازی که به الله داری با کسی دیگه داری، در حق تو پرستش میکنی. اگر عاجزی و تذلل برای الله داری، همون قدر عاجزی را برای غیر الله داشته باشی، پرستش از را کرده. و پرستش کردن غیر الله این شرک است. او را در عبادات شریک الله بگردانی. عبادت ها عام است، اگر دعا است، اگر نظر است، اگر روزه است، اگر نماز است، همه گپ است. در دیار ما و شما سجده عبادت است، برای الله است، تو میگیری به غیر الله میکنی. رکوع عبادت است برای الله، قیام عبادت است برای الله، نظر عبادت است برای الله، تو میگیری به مخلوق میکنی. در این صورت تو شرک ورزیدی. و شرک اینی سرنوشتش بود، اینمی گناهش بود. ما وقتی که مفهوم شرک دانستیم، میدانیم که ملت ما چقدر در شرک مبتلا است و چقدر یاد درگیر است با اینمی مسائل، که در حالی که نمیدانه او به نیت توحید میکنه اما حقیقت شرک است. مشکل اینجاست. چرا؟ به خاطری که کلمه شهادت مفهوم و مقصدش نخوانده. عالم برش تفسیر و تشریح نکرده که تو داخل اسلام شدی کلمه شهادت اینی مفهوم و مطلبش بود. امروز اگر کسی اینمی مفهوم بیان میکنه به مردم قطعش دشمنی میکنه. سالا طبیعتش در شرک چی شده؟ عادت شده. و اشتربوا فی قلوبهم العجله، محبت اینمی مخلوق پرستی در قلبش جا گرفته، ولی که تو گپ میزنی خلاف طبیعتش است. دیستی تو را چقدر. وگرنه من خو میگم که کسی را دعوت به سوی توحید میده، از پدر کدن برش بیشتر است. از پدر کدن. چرا؟ پدر خودتنو تعمیر جسمی تا میکنه، تو را تربیه میکنه، همه چیز برات مهیا میکنه، بقای زندگی تا تضمین میکنه که ما
یعنی اما لباس و خوراک و جای اما گپایت باشه، اما اینمی استازی که تو را دعوت به سوی توحید الله میده، تو را از جهنم تلاش میکنه که از جهنم نجات پیدا بکن. قدر و منزلت ای تو شخص باید تو بدانی که چقدر است، اما امروز برعکس است. همینطور عالم مردمونه چی میکنه؟ دو دشنام بدگویی متهم رقم القاب سرش میمونه، اما او عالمی که سالایی را در تاریکی نگاه کرده، در شرک دعوت داده شد، دیگه هم خب پخته کرده شده شرک، او قابل قدر است، او قابل عزت است پیش ازی. از او خاطر اینجا شرک اینمی را میگه عمل او نابود و برباد گردیده، از جمله زیانکاران خواهد شد. اگه شرک کردی کلی اعمال نیکت هم از بین میره. خودت میگی نه، سخن الله است. الله متعال میفرماید ولقد اوحی الیک و الی الذین من قبلک، به تو وحی کرده شده یا رسول الله و به او کسانی که پیش از تو تیر شده، کل انبیاء علیهم السلام. ایرا میگه اعلان عمومی از آدم علیه السلام تا رسول الله را، که کدام اعلانی که الله متعال کرده و انبیاء خود خبر داده، مطلع ساخته. سری کدام گپ مطلع ساخته؟ سری نیگپ لئن اشرکت لیحبطن عملک، اگر تو شرک ورزیدی یا رسول الله به امر پیغمبر الله، کلی عملی تو از بین میره. شرک کلی عملی نیک انسان میشه از بین میبره. رسول الله با این قدر و قیمت، با این منزلت، با این مقام و رتبه، اگر نعوذ بالله شرک از پیش صادر شود، کلی اعمالش باطل میشه. ما تو کیستیم؟ در حالی که رسول الله صلی الله علیه و سلم معصوم است، الله او را معصوم پیدا کرده، شرک نمیکنه. لیکن این مثلی است پاچا وقتی که گپش خیلی تاکیدی و قوی باشه میگه که بچه‌م همی کار کرد، ماندنیش نیست. بچه‌م هم است، اگر این کار کرد من ماندنیش نیستم. الله متعال برای ما واضح شد که شرک چقدر پدیده بد است، چقدر خراب است، که الله متعال نه تنها پیغمبر بلکه انبیاء سابقه هم گفته. یک، الله خود میگه ولتکونن من الخاسرین، تو میگردی از مردمایی که سخت تاوان کرده، زیان دیده. چرا زیان دیده؟ اعمال نیک انجام دادی، محنت و زحمت کشیدی، اما توسط شرک کلی اعمال نیک تا به باد دادی. خساره او وقت میگه که اگه انسان محنت کشیده باشه، پول انداخته باشه، تجارت کرده باشه، اما در آخر نه تنها که فایده، سرمایه‌اش هم از دست رفته باشه. مسلمان مشرک نعوذ بالله همینطور است که سالا نماز خوانده، روزه گرفته، عبادت‌ها کرده، اما توسط شرک کلش به باد داده. چی بکنیم ما و شما؟ امروز همین ملت، همین مردم بیچاره مظلوم، همون زنی سیاسری که در خانه سالا نشسته، یک روز آواز قرآن نشنیده، کلمه قرآن برش معنا نشده، کلمه طیبه را به الفاظ درست کسی برش نگفته. امو خواهر چی گناه داره؟ نرسیده برش دین، نمیفهمه دینه، چی رقم عقیده داشته باشه، او مجبور است او خاصی چارا را جمع کنه، او توته را در گردن خدا ویزان کنه، همیشه سخی در یادش باشه. الله متعال هیچ، الله را کس برش معرفی نکرده که الله کیست. چقدر در بدریست. ما بارها براتان گفتیم که اگر عقیده توحید در قلب انسان میایه، تو را آرام نمیگذاره، تو را مجبور میسازه که دعوت ادامه بدی، تو را نمیگذاره. علت چیست؟ علت ایست که تو وقتی الله متعالی قدر و قیمت به توحید داده، انبیاء علیهم السلام آمده مبارزه کرده، تو هم یکی از جمله جزئی از افراد خدا میشماری، عمر خدا قیمتی میسازی، آخرت خدا درست میسازی. بدون این برنامه درست نمیشه. این برنامه را باید داشته باشی. به می ملتی که سالا محروم است، سالا. ما در روز جمعه هم گفتم چقدر یک قبر موهومی سخی، چقدر مردم مشرک ساختن، نعوذ بالله در شرک مبتلا کرد. و میلیون ها مردم یک قبر موهومی. الله متعال محمد ابن عبدالوهاب رحمه الله مغفرت برش نصیب بکنه که چی مبارزه بزرگ کرد و امروز او سرزمین شرک دیده نمیشه. امروز کسی نیست دست به عمل بزنه واقعا آن چیزی که سبب شرک مردم میگرده او را از بین ببر. عمر رضی الله عنه یک درخت عره میکنه به خاطری که مردم ها شروع کردن تبرک جستن، میفهمید که مردم اینجا مشرک میشه، یک وقت از بین برد. رسول الله دعا میکرد، الله دعایش قبول کرد. اللهم لا تجعل قبری وثنا یعبد، الله قبری مرا بت جور نکن که عبادتش کرده شود.
مردم بیا طواف کنه، حاجت طلب بکنه. الحمدلله الله متعال نگاه کرده، دعای پیغمبر قبول شده. اینجاست در وطن ما و شما قبرای موهومی است به نام 40 گزی و 40 متره و 10 متره و 100 متره عبادتش کرده میشه. بسیار سخت است، خیلی سخت است واقعا. الله متعال میگه بل الله فعبد، ای پیغمبر یک الله را عبادت کو. بل الله، بلکه یک الله را فعبد عبادت کو و کم من الشاکرین، و شو تو از جمله شکرگزارا سپاس نعمت الله را بدانی. نعمت الله اینجا کدام نعمت است؟ عقیده یکتا پرستی الله. عقیده یکتا پرستی الله نعمت بزرگ است. ما خو به الله قسم بعد از اینکه الله ما را مشرف به اسلام ساخته، از اینکه نعمت بزرگ دیگر نمیبینم. از وجودی خود، از حیات خود کردم این نعمت بالاتر میبینم. پس این شکر سپاسی امین نعمت چطور بکنیم؟ قدری نعمت چطور بکنیم؟ قدری نعمت وقتی میشه که دیگه مردم هم همسان خود بسازی، به فکر خود بسازی، به عقیده خود بسازی. مردم غلط توجیه میکنه، اهلا پیسه از اونجا برش میاد، از اونجا. به الله قسم پیسه کجاست؟ بله پیسه که از جانب الله هست. درد دل انسان آرام نمیمانه. اگر شب است اگر روز است انسان باید زحمت بکشه. دو مسلمان عقیدش درست شوه، سبا روز وفات میکنه. موحدینی که هر طرف میده و مردم میگه چی هسته؟ پیسه از پیش از هر طرف میاد، از او خاطر قدر بدو میکنه. نه الحمدلله پیسه از جانب کسی برای ما نامده. خب ما میدانیم که چقدر مسئولیت داریم در برابر همین عقیده. این نعمت الله را چه قسم شکرگزاریش بکنیم که من خود آراسته به یک عقیده درست کردم، یک مسلمان دیگه چرا آراسته نشود؟ یک برادر دیگه ما چرا نفهمه؟ یک خواهر دیگه ما چرا می عقیده را نداشته باشه؟ اهمیت داره. الله متعال میفرماید دو و از فضایل یکتا پرستی. خب پس بزرگترین فضیلت توحید و یکتا پرستی نجات یافتن از عذابی است که الله متعال آن را برای مشرکان آماده نموده است. عذابی که الله برای مشرک مقرر کرده، زمانی توحید الله را پذیرفتی از این عذاب نجات میابی. دو و از فضایل یکتا پرستی این است که شرط قبول شدن اعمال بنده است. تا که توحید نداشته باشی عمل قطعا قبول دربار الله نمیشه. بنابراین اعمال مشرک مورد قبول الله جل جلاله قرار نمیگیرد و هیچ دین غیر از دین اسلام در نزد الله متعال قابل قبول نیست. ابو لهب میگه صهیبیه را آزاد کرده به خاطر که بشارتی ولادت رسول الله صلی الله علیه وسلم داده و دروغ. قرآن میگه که با شرک قطعا غیر از ابو طالب که به نص ثابت است که تخفیف در عذابش آمده، دیگه به کسی ثابت نیست. به خاطر از اینکه بدعت رواج بکنه چقدر دست در کجا میندازه. مردم ببین تلاش میکنه علمای حق پرست که مردم از شرک نگاه کنه. این مردم تلاش میکنه که مردم باز در شرک واقع شد. در پنجاب زمانی که میلاد میشه منبر مزین میشه، عقیده دارن که رسول الله اینجا میاد، در این مجلس تشریف میاره. اینه چی میکنی؟ در یکی از مجالس دستاربندی جناب یک مدرسه است در مرکز کابلتان دوره حدیث میشه. در توی منی سرکی دو ما رفته بودم، انانسر میگه ای مردم رسول الله صلی الله علیه وسلم امروز در اینجا تشریف آورده، حضور داره. شما باور بر الله بکنی شیخ الحدیثا اینجا نشسته است، کسی من کار از این گپ نمیکنه. اینطور وطن است. اینه چی میکنی؟ در یک مسجد دیگه مجلس علما است. مجلسی کیست؟ مکمل علما. یک جناب عالم میخیزه میگه زمانی که عیسی علیه السلام هم در نزدیک قیامت از آسمان پایین میشه به مذهب امام ابو حنیفه رحمه الله است. مرتبه پیغمبر خیلی زیاد است، مرتبه یک امام مجتهد. او جناب محترم میگه که مرتبه امام ابو حنیفه است، عیسی علیه السلام که بالاتر است. او هم باز به پیروی مذهب ازی باشه. مذهب ازی نمیگه که به دین رسول الله صلی الله علیه وسلم عمل میکنه. دینی طور وطن ما و شما قرار داریم، از کی گله کنیم؟ عالم ما اینطور میگه. عالم ما امی سخنا را به مردم تلقین میکنه و مردم عریضیتان رو به پیغمبر کردم. پیغمبر گفتم که پیغمبر او میربان ذات
این حالت ما را ببین. از کی گله کنیم؟ و کسی که امامت است، و کسی که مقتدایت است، و کسی که فتوای برات میده، و کسی که تو میگی این مرا رهنمایی صراط مستقیم میکنه، او برای تو رو بگویه کدام طرف برویم، کجا بریم؟ بیا دیگه. الله متعال غیر از اسلام دیگه چیز نمیپذیره. اسلام چیست؟ عقیده توحید و یکتاپرستی است. و من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه. کسی که طلب میکنه غیر از اسلام نظام دیگر، الله اکبر، قرآن میگه که نظام دیگر را طلب میکردی فلن یقبل منه، هرگز از پیشش قبول نمیشه. و هو فی الاخرة من الخاسرین، در آخرت تاوانی است. نظام صفا اسلام سنجیده، موزون، متناسب که تمام نیازهای تا پوره کرده و سبب سعادت دنیا و آخرت تسعیر میگذاری، پشت نظام دیگر روان هستی، حتما خسار است، تاوان است مکمل. نه کامیابی نصیبت میشه، نه سعادت نصیبت میشه، نه عزت نصیبت میشه، بلکه ذلیل. امروز دولت های اسلامی به نام مملکت های اسلامی که یاد میشه که پشت دموکراسی دویده رایست، نظام اسلام میگذارن، دموکراسی را گرفته رایست. قرآن چی میگه برش؟ الله برشان عزت بده؟ کلا قطعا. الله یارا کامیاب کنه؟ نه کلا قطعا. وعده قرآن است، این الله قبول نمیکنه. در آخرت خسارمند است، در دنیا خود سیسته، در دنیا خود کش و فششان برابر است. بر جفک مردم است او، بادیگارد است او، کش و فش است، اما در آخرت تاوانی است. نظام اسلام، قانون اسلام، آیین اسلام اعلا کرده و نظام های دیگر رو آورده. نظام آسمانیم باشه که غیر از اسلام باشه الله قبول نمیکنه. چیز جای ازی که نعوذ بالله دموکراسی لعنتی که به ضد اسلام جور شده و دنیای کفر ایره زیبایی ها داده، نام زیبا برش میگذاره، خلاص مردم فریب میده. خیلی جای تأسف است که الله متعال اعلان میکنه که غیر از اسلام هیچ نظام دیگر را الله قبول نمیکنه، اما مردم زحمت میکشه. قائل به ارزش های دموکراسی است. کاندیداهای ما هم نقطه اول برای جلب توجه مردم کلمه دموکراسی را نوشته میکنه، اما نمیدانه دموکراسی چیست. الله متعال میفرماید ذلك هدى الله یهدی به من یشاء من عباده. این هدایت الله متعال است. الله که در کتاب خود ما را دعوت به سوی یکتاپرستی داده، اینمی هدایت الله متعال است. اما هدایت که ما و شما در رکعت‌های نماز خود اهدینا الصراط المستقیم گفته رایستیم و نمو صراط مستقیم، اما هدایت امی عقیده یکتاپرستی الله متعال است. باز چی میفرمه؟ ولو اشرکو، اگر ای بندگان الله متعال شرک بکنن، بعد از اینکه الله برشان راه هدایت نصیب کرده، از جمله بنده های خود کسی را که الله خواسته، الله کسی را خواسته که یقینا اسباب هدایت در کار انداخته، در او را خدا متوجه ساخته. اسباب هدایت آسان است. یک نفر است از این ساعت درسی خبر داره، اینجا درس تفسیر میشه، اینجا درس عقیده میشه، نزدیک از خانش، الله نخواسته، اسباب در کار ننداخته، نآمده، هدایت نصیبش نمیشه. یک آدم دور از جای دور می حرکت میکنه، میگه اینجا من برایم یک چیزی را فرا بگیرم. هیچ وقت الله ظالم نیست که یک آدم از او ناحیه بخیزه و بیا به این نیت و اراده که من اینجا عقیده را بدانم، حتما الله متعالی را نصیبش میکنه. من یشاء من عباده، اینمی را میگه یهدی به من یشاء من عباده، هدایت میکنه به اینمی هدایت خود کی را؟ کسی را که الله بخواه از جمله بنده هایش. معلوم شد کل گیره الله اینطور نمیکنه. چرا؟ به خاطر که الله جهنم هم پیدا کرده، اما اسباب به کلگی الله داده، به کلگی داده، یکیش درست استفاده کرده، یکیش نادرست. ولو اشرکو، اگر امی بنده های ما شرک ورزیدن، به امرای مخو هدایت رای توحید برش نشان داده بود، اگر یا شرک ورزیدن لحبط عنهم ما کانوا یعملون، برباد میشه، هلاک میشه، از بین میره ما آن چیزی را کانوا یعملون که یا انجام میداده. محنت و زحمت کرده در تمام عمر، با زعم خود خیلی ذخیره برای خود کرده، اما خبر نداره توسط شرک کلیش چی کرده؟ صاف و پاک کرده. سویچ دلیت زده، کلی برنامه را در یک ثانیه کلیش چی میکنه؟ نوشته کرده، صفحات پر کرده، یک دفعه کل که در دلیت خورده، خلاص برو بخیر شده.
شرک عین نمی حیثیت داره، مکمل اعمال از بین میبره. وقت شرکی تو رس انسان باید بشناسه شرکه که مبادا کلی اعمال ما از بین بره. کی شرکه میشناسه؟ امروز مردم پرسان کنین شرک چی را میگن؟ میدانن؟ و در باره کافران الله متعال میفرماد و قدمنا الی ما عملو و قدمنا الی ما عملو من عمل، و ما پیش کردیم با آن چیزی که یا عمل کردن از یک عمل، یعنی میرویم طرفش فجعلناه هباء منثورا، میگه گردانیدیم امی اعمال امی طور کسایی که شرک کردن و یا رب مثل یک گرد و غبار چیه بگه منثور که پراگنده در هوا شده، باد برده شد. الله متعال اعمال مشرکه معرفی میکنه که ما میرویم به سوی اعمال مشرک، کسی که شرک ورزیده به سوی اعمالش که اعمالش به مثل که یک گرد در هوا پراگنده شد و بره. اینمی قسم اعمال کفار هم میتور پراگنده میشه. پس اینجا برای ما واضح میشه که شرک چقدر پدیده شوم است، بالمقابل توحید چقدر مقام و منزلت بالا داره. پس عمل مشرک مردود و قابل قبول نبوده و نابود میگردد، به خاطر که الله جل جلاله عمل مشرک رو نمیپذیرد، اما عمل بنده مؤمن در نزد الله جل جلاله مورد قبول قرار میگیرد، هر چند کم هم باشد. بلکه الله تعالی به فضل و کرم خود عمل کم او را چندین برابر میگرداند. این طرف بی عقیده توحید در حدیث میاد پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه یک خرما را اگر کسی در راه الله مصرف میکنه، صدقه میکنه، الله او را با چیسته تربیت داده و نمو داده که برابر چی میشه؟ کوی احد. یک دانه خرما به نیت درست، در موقع درست، در جای درست که مصرف کرده. هر عمل نیکی انسانی نمیتور چیسته زیادت پذیرفته، والله یضاعف لمن یشاء است. برای کسی که الله بخواه عملش بالا برده، زیاد کرده. این طرف بی توحید چقدر ثمره بزرگی داشت و در مقابل شرک چقدر پدیده شوم بود. اینجا است که انسان باید خامخواه توحید و شرک اردویش بشناسه، از ثمراتش آگاهی داشته باشه، نشوه که نعوذ بالله محنت و زحمت چندین سالی خدا به باد هوا در یک دقیقه بده. نعوذ بالله با عقیده شرک از دنیا حرکت بکنه، بروه که سالا دیگه در جهنم الله واقع شود. چقدر مهم است. اما مسلمانای ما چرا توحید نمیشناسند؟ این مردم اعتراض بزرگشان همیسته، یا کمی بیشینه ترجمه قرآن توحید، کمی بیشینن توحید که تقریر میکنه توحید. برای ما اهمیتش معلوم شد که توحید چقدر اهمیت داره و شرک چقدر پدیده بد است. این ملت مظلوم باید آگاهی حاصل کنه. الله متعال ما و شما را توفیق نصیب بکنه. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. القيوم يا سبحان الله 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 آیتی توحید بینم بر در و دیوارها، آیتی توحید بینم بر در و دیوارها، آسمان ها کهکشان ها ثابت و سیارها، آسمان ها کهکشان ها ثابت و سیارها، آیت توحید بینم بر در و دیوارها، آیت توحید بینم بر در و دیوارها. الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
چه خوش باشد که با ایمان بمیریم، برای دوست جاویدان بمیریم. چه خوش باشد میان سنگر حق، به زیر سایه قرآن بمیریم. چه خوش باشد که با ایمان بمیریم، برای دوست جاویدان بمیریم. چه خوش باشد میان سنگر حق، به زیر سایه قرآن. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصال الجحيم. بحث ما شما در مورد فضیلت توحید بود که توحید یا عقیده یکتاپرستی چی فضیلت داره و چی مقام و منزلت داره. در قبلا هم احادیثی که در مورد فضیلت آمده بود، البته مش نمونه خروار مؤلف رحمه الله چند تا را آورده بود و همچنان استدلال از آیات کتاب الله متعال کرده بود به این که کلمه توحید چه مقام و منزلت و فضیلت داره. از جمله فضیلت های کلمه توحید که برای ما واضح میشه، ضد از او وقتی معرفی شود برای آدم معلوم میشه که مقام و منزلت کلمه توحید چقدر است. قدر روشنی را زمان انسان میدانه که تاریکی بیاید و قدر صحت زمان انسان میدانه که آدم مریض شود. قدر یا منزلت آب آدم وقتی میدانه که انسان خیلی تشنه شود و قدر طعام انسان وقتی میدانه که انسان خیلی گرسنه شود. از او خاطر است که در احادیث پیامبر صلی الله علیه و سلم و همچنین در آیات قرآن کریم همیشه موضوع را که وقت اهمیت زیاد می داشته باشه، بر علاوه که خودی موضوع معرفی میشه، ضد از او را بر ما معرفی میکنه به خاطر که اهمیت موضوع واضح شود. توحید یکی از جمله فضایل یا مراتب که داره است که ضد شرک است و شرک آنقدر پدیده شوم و نادرستی است که هیچ حد و اندازه نداره. دار و مدار نجات انسان سری عقیده توحید و هلاکت انسان سری شرک است. از او خاطر مؤلف رحمه الله آیاتی که در مذمت شرک آمده و در دو مورد کدام آثاری که سر شرک مرتب میشه در آیات کتاب الله متعال او را برای ما ذکر کرده بود. قبلا آیتی که در سوره مائده بود، آیه 72 را برای ما معرفی کرد و در اونجا برای ما واضح شد که کسی شرک به الله کرده باشه الله جنت سرش حرام کرده، یعنی هیچ قطعا امید ازیر نداره که او داخل جنت شود. یکی از جمله آیاتایی که کسی مرتکب شرک شده باشه و عقیده توحید الله را نداشته باشه، از بزرگترین نعمت که در قیامت است، یعنی در آخرت است، که او دیدار الله متعال است، محروم می باشه. مشرک نمیتونه رویت الله یعنی دیدار الله برش نصیب شود. آیت 15 و 16 سوره المطففین در آخر جزء قرآن کریم که الله میفرماید کلا، نه اینطور نیست که مردم گمان داره. مشرکین مکه اول عقیده به این نداشتن که قیامت قایم شود بعد از او حساب کتاب شود. باز یک تعدادی از یا قائل به این بودن که اگر قیامت هم قایم شود، چون ما در دنیا همینطور رسوخ داریم، همینطور قدرت داریم، مال و دولت داریم، در اونجا هم همین قسم می باشیم. اکثر انسان حالت بعدی خود قیاس سری حالت قبلی میکنه و انسان همیشه طبیعتش همین رقم است. حالی هم یک تعداد مردم که وقتی سر و سامان زندگیش خیلی برابر باشه فکر میکنه همیشه ما همین قسم هستم، حتی هم پیری در ذهنش نمیاد که یک روزی ما پیر میشم. دیگه حالتهای یا انقلابایی که در زندگیش پیدا میشه او را هم تصور نمیکنه. یکی از جمله راههایی که انسان در غفلت میندازه این است که انسان هیچ وقت ما بعد خدا تصور نکنه، در او تعامل نکنه، فکر میکنه همیشه همین رقم هستم، همین جوانی، همین صحت، همین مال، همین اولاد، همین گپا هست. از همون خاطر است که باز راه غرور و تکبر در پیش میگیره، دیگه مردم حقیر بشماره و این سبب واقع شدن در گناه ها میشه. مشرکین مکه هم همینطور بودن که دنیا را قیاس با آخرت قیاس سر دنیای خود میکردن. در دنیا خود اول شور و زور از یا بود. مسلمان ها در
دوران اول خیلی کم بودن، کمزور بودن، مردم غریب، فقیر، غلام، مسکینا همراه پیغمبر صلی الله علیه و سلم شده بودن. زور و شور از یا بود، فکر میکرد همین زور و شورم همیشه دائم باقی میمانه و اگر در جهان دیگر برویم باز همین رقم می باشیم و این تصور خیلی غلط و نادرست بود. بلکه الله متعال در دنیا وانمود ساخت که نه این حالتتان به این منوال باقی نمیمانه، حالت تغییر میکنه. روزگاری رسید که امو مردمایی که سری شکمای غلاما سنگار میگذاشتن، حال دیگه در آخرین مرتبه قرار گرفتن و امو غلاما را الله متعال عزت بخشید. این در دنیا شد، در آخرت خب برالا گپ است. از او خاطر الله متعال می فرماید این کلا، اینطور نیست که مردم ها گمان داره انهم عن ربهم یومئذ لمحجوبون. این مردم ها از پروردگار خود در این روز، یعنی در روز قیامت چی هستند؟ در روزی که روبرو به امر الله متعال میشه محجوب هستند. محجوبی معنی که الله یا خدا بر از نشان نمیده، یا از این نعمت بزرگ الله محروم است، برشان حاصل نمیشه. از اینجا واضح میشه که خب نعمت اعلی این نمیسته که دیدار الله نصیب انسان میشه. دیروز ما گفتم که دیدار الله فوق همه نعمت است، چرا که همه نعمت ها را وقتی دیدار الله نصیبی کس شود، الله نصیب شما بکنه، دیگه کل نعمت ها فراموش میشه. ثم انهم بر علاوه که الله متعال یارا در سجین قرار داده ارواحشان در جایی که خیلی بد است، خیلی بدبو است، خیلی زحمت و عذاب ده او است، بر علاوه از رویت الله محروم، از او قدم بالاتر ثم انهم لصال الجحیم، یا داخل شونده بر آتش گرم هستند، آتش داغ، در اونجا داخل میشه. معلوم شد که شرک اینطور یک پدیده است که سبب محروم شدن از دیدار الله متعال، سبب رفتن روح انسان در سجین و سبب داخل شدن در آتش داغ است. این آیت الله متعال است. الله تعالی ترجمه را کردم، الله تعالی شرک را نمی بخشد و از مشرکان چیست در نمیگذرد، قطعا عفو برش نمیکنه، از مؤمن عفو میکنه. گناه های ما و شما اگر توبه نکنیم در مشیت الله قرار داره. امید است که الله متعال معاف کنه، نظر به او رحمت و کرمی که سر بنده خود داره، اما از مشرک هیچ چیزی معاف نمیشه، الله متعال در گذر نمیکنه. پس وقتی که شرکی طور است، معلوم شد خود به خود فضیلت توحید الله. این دعوا را که ما کردیم که شرک الله در گذر نمیکنه از خود میگه؟ نه، بلکه آیت قرآن است. بلکه عذاب دردناک و دائمی را بر آنان مقرر نموده اگر توبه نکنند و بر شرک بمیرند. چنان که میفرماید الله متعال اینجا چی میفرماید؟ ان الله لا یغفر، یقینا الله متعال بخشش نمیکنه ایشرک بهی، که شرک کرده شود امرای الله متعال، و یغفر ما دون ذالک، می بخشه او گناهایی که کم در مرتبه پایین از شرک است. برای ما واضح شد که بزرگترین گناه شرک است. شرکی طور گناهی است که اعمال صالحه انسان هم مکمل از بین میبره و انسان هم مستحق جهنم نگردانه. اما گناهایی که کم از شرک است الله متعال معاف میکنه، در مشیتش قرار داره. و یغفر ما دون ذالک، خب برای کی؟ لمن یشاء. ما که مشیت یاد میکنیم این میگه پس کسی الله را مجبور کرده نمیتونه برای بخشیدن گناه. اگر واسطه و وسایل نه، الله مختار است. اگر الله به روی کسی را ببخشه، ما دو قسم شفاعت داشتیم، اذنی که الله اجازه کنه و یکی قهری که الله اجازه نکرده باشه. مثل که مردم ما عقیده داره که فلانی نازدانه است، خیلی رویدار است پیش الله متعال، یعنی الله قانونی خود به خاطر همین نازدانی خود میده میکنه. این گپ غلط است، چرا که در اینجا صفت مجبوریت بالای الله میاد که الله مجبور میشه به خاطر رویداری از او، و الله از هر قسم عیب و نقصان چیست؟ منزه و پاک است. این هیچ امکان نداره. اینجا از خاطر میگه لمن یشاء، هر قسم گناه که از شرک پایین است در مشیت الله قرار داره، کسی را معاف میکنه الله متعال، کسی را مطابق گناهش عذاب برش میده. و من یشرک بالله، کسی که شرک ورزید به الله متعال، فقط ضل ضلالا بعیدا، یقینا گمراه شد. خود چه رقم گمراهی؟ که خیلی دور از حق است. مشرک از راه حق سخت دور میشه. یک انسانی که گناه میکنه بله دور میشه، لیکن به او اندازه نه. باز امیدی ازی است، توبه میکنه یا الله بخشش میکنه. خب و از عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند من مات و هو یدعو من دون الله، کسی که وفات میکنه در حالی که طلب میکنه
یدعو مانا در وقت مشکل خود حاجت خود آواز میده غیر از الله ندن شریک دیگری را. چرا؟ همونطور صفتی که برای الله ثابت است و میگیره به مخلوق ثابت میکنه. حاجت روا و مشکل کشا بلا اسباب الله هست. این مردکه آواز به کسی دیگه میده در حالی که این اسبابی کمک و مساعدت امرایش موجود نیست. یک ولی که در قبر دفن است، یک پیغمبری که وفات کرده، امرایش اسباب ظاهری وجود نداره، چطور میتونه امرای تو کمک بکنه؟ پیغمبر علیه السلام میفرماید کسی که آواز میده در مشکل خود یا حاجت خود میخواه غیر از الله کلگی شامل است. از ملک گرفته تا پیغمبر، از پیغمبر گرفته تا ولی را، از ولی گرفته تا انس جان کلگی را. این سخن ما نیست، سخن رسول الله صلی الله علیه وسلم است که این شریک طلب میکنه در وقت حاجت خود دخل النار، در آتش داخل است. و صیغه ماضی به خاطر ذکر میکنه که امر محقق است. مثل که ما و شما یک کار وقتی که خیلی یقینی باشی که انجام میدم، میگی کار شده فکر کن، این طور فکر بکن که کار به سر رسیده، از دست که اطمینان داری، اسباب و وسایلش مکمل برات مهیاست. پیغمبر علیه السلام میگه کسی که غیر از الله از کسی دیگری حاجت خود طلب میکنه، آواز برش میده برای رفع مشکل خود، نعوذ بالله، الله نگاه کنه آدم او در آتش داخل است. و قلتو، ابن مسعود رضی الله عنه میفرمه که وقتی رسول الله طور میگه که کسی که غیر الله را دیگه کس در حاجت خود میخوانه دیگه در آتش داخل میشه، از این گپ مفهوم مستفاد میشه. چی مستفاد میشه؟ من میگم که قلت انا، ما گفتم من مات کسی که بمره و هو لا یدعو لله ندا، و او آواز نداده به امرای الله شریکه، کدام کسی دیگر آواز نداده، هر حاجت و مقصد خود از الله متعال خواسته، دخل الجنه، این در جنت داخل است. دیده که از دو امر متضاد، از شرک و از توحید، دو ثمره متضاد به دست آمد. ثمره کسی که در وقت حاجت و مشکل خود غیر الله را آواز میده، ثمره چی است؟ دخول آتش. اما بالمقابل ضدش اگر توحید، یعنی همه حاجت و مشکل خود از الله متعال میخواه، دخل الجنه میشه. این حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم است. ترجمه را گفتم. معنای شرک این است. حالی که فهمیدیم که توحید الله ضد شرک است و شرک چی را میگه؟ که با الله جل جلاله کسی دیگر را بپرستی یا خود عبادت بکنی. مثل که الله را عبادت میکنی. عبادت از چی چیز مرکب شده پشتی سر تشریح میکنه انشاءالله در این کتاب میاد. در عبادت 4 چیز است: محبت کامل، عاجزی کامل، طمع، امید داشتن و ترس داشتن. اگر ترسی که از الله داری از کسی دیگر به اون مقدار داشته باشی، این پرستش از اوست. اگر طمعی که به الله داری از کسی دیگر همون قدر طمع داشته باشی، پرستش همون مخلوق است. اگر محبتی به اندازی که به الله داری با کسی دیگر داری، در حق تو پرستش میکنی. اگر عاجزی و تذلل برای الله داری، همون قدر عاجزی را برای غیر الله داشته باشی، پرستش از او کرده. و پرستش کردن غیر الله این شرک است. او را در عبادات شریک الله بگردانی. عبادت ها عام است، اگر دعا است، اگر نظر است، اگر روزه است، اگر نماز است، همه گپ است. در دیار ما و شما سجده عبادت است، برای الله است، تو میگیری به غیر الله میکنی. رکوع عبادت است برای الله، قیام عبادت است برای الله، نظر عبادت است برای الله، تو میگیری به مخلوق میکنی. در این صورت تو شرک ورزیدی. و شرک اینی سرنوشتش بود، اینمی گناهش بود. ما وقتی که مفهوم شرک دانستیم، میدانیم که ملت ما چقدر در شرک مبتلا است و چقدر یاد درگیر است با اینمی مسائل، که در حالی که نمیدانه او به نیت توحید میکنه اما حقیقت شرک است. مشکل اینجاست. چرا؟ به خاطری که کلمه شهادت مفهوم و مقصدش نخوانده. عالم برش تفسیر و تشریح نکرده که تو داخل اسلام شدی کلمه شهادت اینی مفهوم و مطلبش بود. امروز اگر کسی اینمی مفهوم بیان میکنه به مردم قطعش دشمنی میکنه. سالا طبیعتش در شرک چی شده؟ عادت شده. و اشتربوا فی قلوبهم العجله، محبت اینمی مخلوق پرستی در قلبش جا گرفته، ولی که تو گپ میزنی خلاف طبیعتش است. دیستی تو را چقدر؟ وگرنه من خو میگم که کسی را دعوت به سوی توحید میده، از پدر کدن برش بیشتر است. از پدر کدن. چرا؟ پدر خودتنو تعمیر جسمی تا میکنه، تو را تربیه میکنه، همه چیز برات مهیا میکنه، بقای زندگی تا تضمین میکنه که ما
یعنی اما لباس و خوراک و جای اما گپایت باشه، اما اینمی استازی که تو را دعوت بسی توحید الله میده، تو را از جهنم تلاش میکنه که از جهنم نجات پیدا بکن. قدر و منزلت ای طور شخص بعد تو بدانی که چقدر است. اما امروز برعکس است. همینطور عالم مردمونه چی میکنه؟ دو دشنام بدگویی متهم رقم القاب سرش میمونه. اما او عالمی که سالایی را در تاریکی نگاه کرده، در شرک دعوت داده شد، دیگه هم خب پخته کرده شده شرک، او قابل قدر است، او قابل عزت است پیش ازی. از او خاطر اینجا شرک اینمی را میگه عمل او نابود و برباد گردیده، از جمله زیانکاران خواهد شد. اگه شرک کردی کلی اعمال نیکیتام از بین میره. خودت میگی نه، سخن الله است. الله متعال میفرماید ولقد اوحی الیک و الی الذین من قبلک، به تو وحی کرده شده یا رسول الله و به او کسانی که پیش از تو تیر شده، کل انبیاء علیهم السلام. ایرا میگه اعلان عمومی از آدم علیه السلام تا رسول الله را، که کدام اعلانی که الله متعال کرده و انبیای خود خبر داده، مطلع ساخته. سری کدام گپ مطلع ساخته؟ سری نیگپ لئن اشرکت لیحبطن عملک، اگر تو شرک ورزیدی یا رسول الله به امر پیغمبر الله، کلی عملی تو از بین میره. شرک کلی عملی نیک انسان میشه از بین میبره. رسول الله با این قدر و قیمت، با این منزلت، با این مقام و رتبه، اگر نعوذ بالله شرک از پیش صادر شوه، کلی اعمالش باطل میشه. ما تو کیستیم؟ در حالی که رسول الله صلی الله علیه و سلم معصوم است. الله او را معصوم پیدا کرده، شرک نمیکنه. لیکن این مثلی است پاچا وقتی که گپش خیلی تاکیدی و قوی باشه میگه که بچه‌م همی کارکت ماندنیش نیست. بچه‌م هم است، اگر این کارکت من ماندنیش نیستم. الله متعال برای ما واضح شد که شرک چقدر پدیده بد است، چقدر خراب است، که الله متعال نه تنها پیغمبر بلکه انبیاء سابقه هم گفته. یک، الله خود میگه ولتکونن من الخاسرین، تو میگردی از مردمایی که سخت تاوان کرده، زیان دیده. چرا زیان دیده؟ اعمال نیک انجام دادی، محنت و زحمت کشیدی، اما توسط شرک کلی اعمال نیک تا به باد دادی. خساره او وقت میگه که اگه انسان محنت کشیده باشه، پول انداخته باشه، تجارت کرده باشه، اما در آخر نه تنها که فایده، سرمایه شام از دست رفته باشه. مسلمان مشرک نعوذ بالله امیطور است که سالا نماز خونده، روزه گرفته، عبادت ها کرده، اما توسط شرک کلش به باد داده. چی بکنیم ما و شما؟ امروز همین ملت، همین مردم بیچاره مظلوم، همون زنی سیاسری که در خانه سالا نشسته، یک روز آواز قرآن نشنیده، کلمه قرآن برش معنا نشده، کلمه طیبه را به الفاظ درست کسی برش نگفته. امو خواهر چی گناه داره؟ نرسیده برش دین، نمیفهمه دینه، چی رقم عقیده داشته باشه، او مجبور است. او خاصی چارا را جمع کنه، او توته را در گردن خدا ویزان کنه، همیشه سخی در یادش باشه. الله متعال هیچ، الله را کس برش معرفی نکرده که الله کیست. چقدر در بدریست. ما بارها براتان گفتم که اگر عقیده توحید در قلب انسان میایه، تو را آرام نمیگذاره، تو را مجبور میسازه که دعوت ادامه بدی، تو را نمیگذاره. علت چیست؟ علت ایست که تو وقتی الله متعالی قدر و قیمت به توحید داده، انبیاء علیهم السلام آمده مبارزه کرده، تو هم یکی از جمله جزئی از او افراد خود میشماری، عمر خود قیمتی میسازی، آخرت خود درست میسازی. بدون این برنامه درست نمیشه. این برنامه را باید داشته باشی. به می ملتی که سالا محروم است، سالا. ما در روز جمعه هم گفتم چقدر یک قبر موهومی سخی، چقدر مردم مشرک ساختن، نعوذ بالله در شرک مبتلا کرد. به میلیون ها مردم یک قبر موهومی. الله متعال محمد ابن عبدالوهاب رحمه الله مغفرت برش نصیب بکنه که چی مبارزه بزرگ کرد و امروز او سرزمین شرک دیده نمیشه. امروز کسی نیست دست به عمل بزنه واقعا آن چیزی که سبب شرک مردم میگرده او را از بین ببر. عمر رضی الله عنه یک درخت عره میکنه به خاطری که مردم ها شروع کردن تبرک جستنه، میفهمید که مردم اینجا مشرک میشه، یک وقت از بین برد. رسول الله دعا میکرد، الله دعایش قبول کرد. اللهم لا تجعل قبری وثنا یعبد، الله قبری مرا بت جور نکن که عبادتش کرده شود.
مردم بیا طواف کنه، حاجت طلب بکنه. الحمدلله الله متعال نگاه کرده، دعای پیغمبر قبول شده. اینجاست در وطن ما و شما قبرای موهومی است به نام 40 گزی و 40 متره و 10 متره و 100 متره عبادتش کرده میشه. بسیار سخت است، خیلی سخت است واقعا. الله متعال میگه بل الله فاعبد، ای پیغمبر یک الله را عبادت کو، بل الله، بلکه یک الله را فاعبد عبادت کو و کم من الشاکرین، و شو تو از جمله شکرگزارا سپاس نعمت الله را بدانی. نعمت الله اینجا کدام نعمت است؟ عقیده یکتاپرستی الله. عقیده یکتاپرستی الله نعمت بزرگ است. ما خو به الله قسم بعد از اینکه الله ما را مشرف به اسلام ساخته، از اینکه در نعمت بزرگ دیگه نمیبینم. از وجودی خود، از حیات خود کردم من این نعمت بالاتر میبینم. پس این شکر سپاسی امین نعمت چطور بکنیم؟ قدری نعمت چطور بکنیم؟ قدری نعمت وقتی میشه که دیگه مردم هم همسان خود بسازی، به فکر خود بسازی، به عقیده خود بسازی. مردم غلط توجیه میکنه، الا پیسه از اونجا برش میاد، از اونجا. به الله قسم پیسه کجاست؟ بله پیسه که از جانب الله هست. درد دل انسان آرام نمیمانه. اگر شب است اگر روز است انسان باید زحمت بکشه. دو مسلمان عقیدش درست شوه، سبا روز وفات میکنه. موحدینی که هر طرف میده و مردم میگه چی هسته؟ پیسه است پیش از هر طرف میاد، از او خاطر قدر بدو میکنه. نه الحمدلله پیسه از جانب کسی برای ما نامده. خب ما میدانیم که چقدر مسئولیت داریم در برابر می عقیده. این نعمت الله را چه قسم شکرگزاریش بکنیم که من خود آراسته به یه عقیده درست کردم، یک مسلمان دیگه چرا آراسته نشود؟ یک برادر دیگه ما چرا نفهمه؟ یک خواهر دیگه ما چرا می عقیده را نداشته باشه؟ اهمیت داره. الله متعال میفرماید دو و از فضایل یکتاپرستی. خب پس بزرگترین فضیلت توحید و یکتاپرستی نجات یافتن از عذابی است که الله متعال آن را برای مشرکان آماده نموده است. عذابی که الله برای مشرک مقرر کرده، زمانی توحید الله را پذیرفتی از این عذاب نجات میابی. دو و از فضایل یکتاپرستی این است که شرط قبول شدن اعمال بنده است. تا که توحید نداشته باشی عمل قطعا قبول دربار الله نمیشه. بنابراین اعمال مشرک مورد قبول الله جل جلاله قرار نمیگیرد و هیچ دین غیر از دین اسلام در نزد الله متعال قابل قبول نیست. ابو لهب میگه صهیبیه را آزاد کرده به خاطر که بشارتی ولادت رسول الله صلی الله علیه وسلم داده. او دروغ گوی. قرآن میگه که با شرک قطعا غیر از ابو طالب که به نص ثابت است که تخفیف در عذابش آمده، دیگه به کسی ثابت نیست. به خاطر از اینکه بدعت در رواج بکنه چقدر دست در کجا میندازه. مردم ببین تلاش میکنه علمای حق پرست که مردم از شرک نگاه کنه. این مردم تلاش میکنه که مردم باز در شرک واقع شد. در پنجاب زمانی که میلاد میشه منبر مزین میشه، عقیده دارن که رسول الله اینجا میاد، در این مجلس تشریف میاره. این چی میکنی؟ در یکی از مجالس دستاربندی جناب یک مدرسه است در مرکز کابلتان دوره حدیث میشه. در تای منی سرکی دو من رفته بودم، انانسر میگه ای مردم رسول الله صلی الله علیه وسلم امروز در اینجا تشریف آورده، حضور داره. شما باور به الله بکنی شیخ الحدیثا اونجا نشسته است، کسی من کار از این گپ نمیکنه. اینطور وطن است. این چی میکنه؟ در یک مسجد دیگه مجلس علما است. مجلسی کیست؟ مکمل علما. یک جناب عالم میخیزه میگه زمانی که عیسی علیه السلام هم در نزدیک قیامت از آسمان پایین میشه به مذهب امام ابو حنیفه رحمه الله است. مرتبه پیغمبر خیلی جات است، مرتبه یک امام مجتهد. او جناب محترم میگه که مرتبه امام ابو حنیفه است، عیسی علیه السلام که بالاتر است. او هم باز به پیروی مذهب ازی باشه. مذهب ازی نمیگه که به دین رسول الله صلی الله علیه وسلم عمل میکنه. دینی طور وطن ما و شما قرار داریم، از کی گله کنیم؟ عالم ما اینطور میگه. عالم ما امی سخنا را به مردم تلقین میکنه. و مردم عریضیتان رو به پیغمبر کردم. پیغمبر گفتم که پیغمبر او میربان ذات
این حالت ما را ببین. از کی گله کنی؟ و کسی که امامت است و کسی که مقتدایت است و کسی که فتوای برات میده و کسی که تو میگی این مرا رهنمایی صراط مستقیم میکنه، او برای تو رو بگوید کدام طرف برویم، کجا بریم. بیا دیگه. الله متعال غیر از اسلام دیگه چیز نمیپذیره. اسلام چیست؟ عقیده توحید و یکتاپرستی است. و من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه. کسی که طلب میکنه غیر از اسلام نظام دیگر، الله اکبر، قرآن میگه که نظام دیگر را طلب میکردی فلن یقبل منه، هرگز از پیشش قبول نمیشه. و هو فی الاخره من الخاسرین. نیست نظام صفا اسلام سنجیده، موزون، متناسب که تمام نیازهای تا پوره کرده و سبب سعادت دنیا و آخرت تسعیر میگذاری، پشت نظام دیگر روان هستی، حتما خسار است، تاوان است مکمل. نه کامیابی نصیبت میشه، نه سعادت نصیبت میشه، نه عزت نصیبت میشه، بلکه ذلیل. امروز دولت های اسلامی به نام مملکت های اسلامی که یاد میشه که پشت دموکراسی دویده رایست، نظام اسلام میگذارن، دموکراسی را گرفته رایست. قرآن چی میگه برش؟ الله برشان عزت بده؟ کلا قطعا. الله یارا کامیاب کنه؟ نه کلا قطعا. وعده قرآن است، این الله قبول نمیکنه. در آخرت خسارمند است، در دنیا خو سیسته، در دنیا خو کش و فششان برابر است. بر جفک مردم است او، بادیگارد است او، کش و فش است، اما در آخرت تاوانی است. نظام اسلام، قانون اسلام، آیین اسلام اعلا کرده، به نظام های دیگر رو آورده. نظام آسمانیم باشه که غیر از اسلام باشه الله قبول نمیکنه. چیز جای ازی که نعوذ بالله دموکراسی لعنتی که به ضد اسلام جور شده و دنیای کفر ایره زیبایی ها داده، نام زیبا برش میگذاره، خلاص مردم فریب میده. خیلی جای تأسف است که الله متعال اعلان میکنه که غیر از اسلام هیچ نظام دیگری را الله قبول نمیکنه، اما مردم زحمت میکشه. قائل به ارزش های دموکراسی است. کاندیداهای ما هم نقطه اول برای جلب توجه مردم کلمه دموکراسی را نوشته میکنه، اما نمیدونه دموکراسی چیست. الله متعال میفرماید ذلك هدى الله یهدی به من یشاء من عباده. این هدایت الله متعال است. الله که در کتاب خود ما را دعوت به سوی یکتاپرستی داده، اینمی هدایت الله متعال است. اما هدایتی که ما و شما در رکعت‌های نماز خود اهدینا الصراط المستقیم گفته رایستیم و نمو صراط مستقیم، اما هدایت امی عقیده یکتاپرستی الله متعال است. باز چی میفرماید؟ ولو اشرکو، اگر ای بندگان الله متعال شرک بکنن، بعد از اینکه الله برشان راه هدایت نصیب کرده، از جمله بنده های خود کسی را که الله خواسته، الله کسی را خواسته که یقینا اسباب هدایت در کار انداخته، در او را خود متوجه ساخته. اسباب هدایت آسان است. یک نفر است از این ساعت درسی خبر داره، اینجا درس تفسیر میشه، اینجا درس عقیده میشه، نزدیک از خانش، الله نخواسته، اسباب در کار ننداخته، نآمده، هدایت نصیبش نمیشه. یک آدم دور از جای دور حرکت میکنه، میگه اینجا من برام یک چیزی را فرا بگیرم. هیچ وقت الله ظالم نیست که یک آدم از او ناحیه بخیزه و بیا به این نیت و اراده که من اینجا عقیده را بدانم، حتما الله متعالی را نصیبش میکنه. من یشاء من عباده، اینمی را میگه یهدی به من یشاء من عباده، هدایت میکنه به اینمی هدایت خود گیره کسی را که الله بخواه از جمله بنده هایش. معلوم شد کل گیره الله اینطور نمیکنه. چرا؟ به خاطر که الله جهنم هم پیدا کرده، اما اسباب به کلگی الله داده، به کلگی داده، یکیش درست استفاده کرده، یکیش نادرست. ولو اشرکو، اگر امی بنده های ما شرک ورزیدن، به امرای مخو هدایت رای توحید برش نشان داده بود، اگر یا شرک ورزیدن لحبط عنهم ما کانوا یعملون، برباد میشه، هلاک میشه، از بین میره ما آن چیزی را کانوا یعملون که یا انجام میدادن. محنت و زحمت کرده در تمام عمر و زعم خود خیلی ذخیره بری خود کرده، اما خبر نداره توسط شرک کلیش چی کرده؟ صاف و پاک کرده. سویچ دلیت زده که کلی برنامه را در یک ثانیه کلیش چی میکنه؟ نوشته کرده، صفحات پر کرده، یک دفعه کل که در دلیت خورده، خلاص برو بخیر شده.
شرک عین نمی حیثیت داره، مکمل اعمال از بین میبره. وقت شرکی تو رس انسان باید بشناسه شرکه که مبادا کلی اعمال ما از بین بره. کی شرکه میشناسه؟ امروز مردم پرسان کنید شرک چی را میگن؟ میدانن؟ و در باره کافران الله متعال میفرماید و قدمنا الی ما عملو و قدمنا الی ما عملو من عمل، و ما پیش کردیم با آن چیزی که یا عمل کردن از یک عمل، یعنی میرویم طرفش فجعلناه هباء منثورا، میگه گردانیدیم امی اعمال امی طور کسایی که شرک کردن و یا رب مثل یک گرد و غبار چیه بگه منثور که پراگنده در هوا شده باد برده شد. الله متعال اعمال مشرکه معرفی میکنه که ما میرویم به سوی اعمال مشرک، کسی که شرک ورزیده به سوی اعمالش که اعمالش به مثل که یک گرد در هوا پراگنده شد و بره. این نمی قسم اعمال کفاره و میتور پراگنده میشه. پس اینجا برای ما واضح میشه که شرک چقدر پدیده شوم است، بالمقابل توحید چقدر مقام و منزلت بالا داره. پس عمل مشرک مردود و قابل قبول نبوده و نابود میگردد، به خاطر که الله جل جلاله عمل مشرک رو نمیپذیرد، اما عمل بنده مؤمن در نزد الله جل جلاله مورد قبول قرار میگیرد، هر چند کم هم باشد، بلکه الله تعالی به فضل و کرم خود عمل کم او را چندین برابر میگرداند. این طرف ببین عقیده توحید در حدیث میاد پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه یک خرما را اگر کسی در راه الله مصرف میکنه، صدقه میکنه، الله او را با چیسته تربیت داده و نمو داده که برابر چی میشه؟ کوی احد. یک دانه خرما به نیت درست و موقع درست در جای درست که مصرف کرده. هر عمل نیکی انسانی نمیتور چیسته زیادت پذیرفته، والله یضاعف لمن یشاء است. برای کسی که الله بخواه عملش بالا برده، زیاد کرده. این طرف بی توحید چقدر ثمره بزرگی داشت و در مقابل شرک چقدر پدیده شوم بود. اینجا است که انسان باید خامخا توحید و شرک اردویش بشناسه، از ثمراتش آگاهی داشته باشه، نشوه که نعوذ بالله محنت و زحمت چندین سالی خدا به باد هوا در یک دقیقه بده. نعوذ بالله با عقیده شرک از دنیا حرکت بکنه بروه که سالا دیگه در جهنم الله واقع شود. چقدر مهم است. اما مسلمانای ما چرا توحید نمیشناسند؟ این مردم اعتراض بزرگشان همیسته، یا کمی بیشینه ترجمه قرآن توحید کمی بیشینن توحید که تقریر میکنه توحید. برای ما اهمیتش معلوم شد که توحید چقدر اهمیت داره و شرک چقدر پدیده بد است. این ملت مظلوم باید آگاهی حاصل کنه. الله متعال ما و شما را توفیق نصیب بکنه. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بمیریم چه خوش باشد که چون صدیق اکبر به راستی در راه ایمان بمیریم. چه خوش باشد عمرگونه به محراب درون خانه رحمان بمیریم. چه خوش باشد که با ایمان بمیریم، برای دوست جاویدان بمیریم. چه خوش باشد میان سنگر حق به زیر سایه قرآن بمیریم. چه خوش باشد که چون عثمان مظلوم به وقت خواندن قرآن بمیریم. چه خوش باشد علی گونه به مسجد به زیر تیغ نااهلان بمیریم. چه خوش باشد که با ایمان بمیریم، برای دوست جاویدان بمیریم. چه خوش باشد میان سنگر حق به زیر سایه قرآن بمیریم. چه خوش باشد که چون صدیق اکبر به راستی در راه ایمان بمیریم. چه خوش باشد عمرگونه به محراب درون خانه رحمان.
بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. محمد حسن حسان محمد لقد أعجب العالم عظيم شان محمد. أرمغان محمد حسن حسان محمد لقد أعجب العالم عظيم شان محمد. نورانیت د دنیا توری تیاری کړلې رڼا درس جهان پوزلی دوشو لازمینا ترسما. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم. مراتب اوامر و دستورات الله متعال و پیامبر صلی الله علیه و سلم. مؤلف رحمه الله در این درس درجات ایمان بیان میکنه که چند درجه داره و چند مرتبه داره. دی شک نیست که مرتبه اولا یا مرتبه اول برای کسانی هست که خودداری از شرک و کفر میکنه، در پهلوی خودداری از شرک و کفر از تمام اعمال ناشایسته و چیزای حرام خودداری میکنه و با وصف امی خودداری از امور منهی عنه که از مشتبهات هم خودداری میکنه. این درجه اعلاست و کسانی که اینطور صفت دارا میباشه را به نام محسنین یاد میکنه. یعنی کسانی که احسان در عقیده داره، در عمل داره، در اخلاق داره که تشریح میکنیم انشاءالله. دوم مرتبه برای کسانی هست، دوم درجه که از کفر و شرک و از چیزای محرم خود نگاه میکنه اما از مشتبهات خود نگاه نمیکنه. این دوم مرتبه. سوم مرتبه و نموسته که یک آدم از کفر و شرک خود نگاه میکنه، یعنی در دایره اسلام باقی میمانه اما مرتکب محرمات میشه، بعضی گناه ها از پیش سرزد میشه، اجتناب نمیتونه. اصل درجات این می رقم است، یعنی درجات متفاوت داره. در اینجا مؤلف رحمه الله امی مراتب به شکل دیگری بیان کرده، یعنی اویی که در درجه اول است او را در اول ذکر در درجه اول است او را در آخر ذکر میکنه، اویی که در درجه سوم است او را در درجه اول یعنی در مرتبه اول ذکر میکنه. و بعد از او مؤلف رحمه الله استدلال از آیات کتاب الله متعال که سرگردانی و عدم اطاعت از دین اسلام نعوذ بالله نشان عزیزته که کسی به دین اسلام بی باور باشه که نقصان داره، کامل نیسته، در حالی که دین اسلام دین کامل است. هیچ نوع ضرورت و نیازمندی که تعلق به زندگی انسان در دنیا و آخرت داره باقی نگذاشته. از همون خاطر روگردانی از دین اسلام خودش نقض اسلام میکنه. دوم است که روگردانی از اطاعت پیامبر صلی الله علیه وسلم در حالی که الله متعال امر مطلق کرده و امر لازمی کرده که باید از او اطاعت شود، استدلال از آیات میکنه و این گپ ثابت میکنه. اوامر و دستورات الله متعال و پیامبر صلی الله علیه و سلم سه مرتبه دارد. مرتبه اول، این مرتبه همبستگی به ماندگاری بنده در دین اسلام دارد، یعنی یک مسلمان تا وقتی در دین دایره اسلام باقی میمانه که این مرتبه را دارا باشه. در صورتی که الله جل جلاله را به یگانگی بپرستد و از اوامر او تعالی فرمان برداری نماید و به طاغوت کافر گردد و از نواقض اسلام دوری جوید. اینی گپا را اگر تکمیل کرد، یعنی الله را به وحدانیت پرستش میکنه، اوامر و فرمانبرداری الله متعال میپذیره و به طاغوت کفر ورزیده
یکی از جمله نواقض اسلام مرتکب نشده که نواقض اسلام در آخر براموش ما ذکر میشه. در این صورت ای آدم در حالت اسلامی خود باقی است، اگرچه در عمل شده میتونه بعضی محرمات و مشتبهات و گپا را انجام میده. و کسی که با این مرتبه مخالفت ورزد و با الله متعال چیزی را شریک سازد یا یکی از نواقض اسلام را مرتکب شود، مثل انکار و تکذیب پروردگار و پیامبرش صلی الله علیه وسلم که از او تکذیب بکنی، یا تمسخر به امر از امور دین، چه امر الله متعال باشه یا امر پیامبر صلی الله علیه وسلم باشه و غیره نواقض اسلام که در آخر بحث برای شما با ذکر میشه، چون این شخص کافر و از ملت اسلام خارج میگردد. پس معلوم شد این مرتبه اول، اگرچه اینجا مؤلف رحمه الله ایره در مرتبه اول ذکر کرده، اما درجهش اول نیست. درجه اول کسی است که از 3 چیز خودداری میکنه، از کفر و شرک خودداری میکنه، از محرمات و از مشتبهات. این درجه اول است. اصلا این درجه 3 است، اما در مرتبه اولی را ذکر میکنه به این رقم که یک کسی مسلمان تا زمانی باقی میمانه که یک مرتکب نشده باشه، تکذیب الله را، رسول الله را نکرده باشه، انکار از او نکرده باشه، اطاعت و فرمانبرداری، سرپیچی از اطاعت و فرمانبرداریش نکرده باشه، تو اون وقت این آدم در اسلام باقی است. این چقدر گپی خیلی مهم است که برای ما و شما اگر یک انسان مرتکب گناه ببینیم که مرتکب گناه شده، او را دستی فتوای کفر داده نمیتونیم، خارج از اسلام او را تلقی نمی کنیم، با جز از او مواردی که نص شرعی آمده باشه. پس در این صورت اگر نص شرعی آمد که به توسط ترک عمل شریعت برای کسی کافر گفت، در اون صورت کافر گفته میتونیم. مثلا یک شخص نماز به طریق دوام مکمل ترک کرده، یعنی طور آدم شریعت به نص ایره کافر گفته و قول راجح همیسته که طور آدم کافر شمرده میشه. اما به ترک عمل دیگه چیزا تا وقتی که شریعت حکم کفر نکنه ما کافر گفته نمیتونیم. از امو خاطر مرتبه اول اینجا مؤلف رحمه الله برای او کسایی گفت که واد از دایره اسلام بیرون نمیشه، به خاطر ازی که او اینطور یک چیزی که سبب نقض اسلام میشه از پیشش صادر نشده. و کسی که با این مرتبه مخالفت ورزد و با الله متعال چیزی را شریک سازد یا یکی از نواقض اسلام را مرتکب شود، مثل انکار و تکذیب پروردگار و پیامبر صلی الله علیه وسلم، یا انکار از پیامبر یا از الله یا از پیامبر، یا تکذیب الله یا تکذیب رسول الله را بکنه، یا تمسخر به امر از امور دین، یکی از کارهای دین کسی استهزا بکنه نعوذ بالله و غیره نواقض اسلام، چنین شخص کافر و از ملت اسلام خارج میگردد. مرتبه دوم، در این مرتبه بنده از عذاب دوزخ نجات می‌یابد. در اون مرتبه آدم در دایره اسلام داخل باقی میماند، اما این تضمین نبود که حتما عذاب الله را نبینه، از عذاب دوزخ باید نجات یافته باشه. شده میتونست که کارهای غلط کرده بود، کارهای حرام انجام داده بود، توبه از پیشش نکرده باشه و الله متعال به مشیت خود او را معاف نکرده باشه، شده میتونه عذاب در جهنم ببینه. اما وقتی در این مرتبه آمد چیزی اضافه از مرتبه اول در اینجا انجام داده که سبب نجات دوزخ هم میشه. و کدام است؟ و آن در صورتی که واجبات دینی را ادا نماید و از محرمات اجتناب ورزد. این مرتبه یک مزیت دیگر را پیدا کرد. او مزیت کدام مزیت است؟ که سبب نجات از عذاب آخرت شد. در مرتبه او اول اونجا سبب نجات از عذاب آخرت چی نبود، تضمین نبود، به خاطر که او آدم کار حرام کرده یا یک امر از اموری را ترک کرده و توبه نکرده و بعد از الله او را معاف نکرده، شده میتونه مطابق امو عمل غلطش الله در جهنم عذاب بده. اما در این مرتبه آدم اوامر الله را تکمیل کرده و از نواهی اجتناب کرده، از او خاطر عذاب جهنم برش نیست. پس کسی که این مرتبه را ادا کرد به اذن الله جل جلاله از عذاب جان به سلامت خواهد برد و پاداش بزرگ و عالی که در برابر اطاعت الله جل جلاله و رسول صلی الله علیه و سلم وعده داده شده ایره به دست خود آورد. و این مرتبه بندگان متقی و پرهیزگار است. این مرتبه یک مزیت برای خود پیدا کرد. عالی مرتبه سوم است. در این مرتبه کسانی قرار دارند که واجبات و مستحبات را ادا و از محرمات و مکروهات اجتناب می‌ورزند، که من پیش براتون گفتم که اینجا بر علاوه اجتناب از محرمات از امور مشتبه هم خود نگاه کرده. در اوامر تنها فرایض نه بلکه مستحبات و نوافل هم بجا کرده. پس اینجا دو مزیت اضافه شد بر علاوه
از مسئله عقیده که اول آدم در اسلام داخل باقی میماند، از او که دو مزیت بالا شد. یک مزیت است که اوامر فرضی الله را، واجبی الله و رسول الله را تکمیل کرده و از منهیات خود نگاه کرده. در اینجا مزیت دوم زیاد شده که او مستحبات هم در سر رسانده و از مشتبهات و مکروهات هم خود نگاه کرده و این مرتبه کمال چیسته؟ کمال بندگی است که اصحاب آن از احسان کنندگان. اونجا متقین بود، اینجا محسنین که به درجات و مراتب عالی وعده داده شده اند. الله سبحانه ما را به فضل خود از اصحاب این مرتبه بگردانه. آمین. عالی مؤلف رحمه الله وقتی گفت که این 30 مرتبه برای اطاعت الله و رسول الله موجود است، چرا بعد اگر کسی نافرمانی الله و رسول الله را بکنه ای از دایره اسلام باقی میمانه؟ البته مراد از نافرمانی که خود ملتزم به فرمانبرداری الله ندانه، ملتزم خدا به فرمانبرداری رسول الله ندانه. در این صورت چرا؟ علتش است که یک انسان وقت اعراض از یک امر میکنه حتما درون نواقص را میبینه و چیزی جای دیگری را کمال پیدا میکنه، در اونجا اوجا را کامل میدانه. از همون خاطر است وقتی یک انسان از اسلام رو گردانی میکنه مفهومش است که اسلام ناقص است، اعوذ بالله. از اون خاطر به راه دیگری، نظام دیگری رو میاره. او در این صورت پس معلوم شد که وقتی اگر کسی اعراض میکنه اسلام ناقص معرفی میکنه، در حالی که منافات با آیت کتاب الله متعال داره، چرا که الله متعال فرمان داده که من دین کامل کردم. از او خاطر مؤلف میگه الله متعال دین را برای ما کامل و نعمت خود را بر ما تمام گردانیده. پس وقتی کسی از اینمی اسلام رو گردانی میکنه، نه قناعت به تمامیت نعمت الله داره و نه قناعت به اکمال دین خود داره. حتما نعوذ بالله در این مورد این عقیده نقصان در دین میبینه، از او خاطر روگردانی میکنه. الله متعال میفرماید چیسته الیوم اکملت لکم دینکم، امروز من کامل ساختم برای شما دین شما را و اتممت علیکم نعمتی و من پوره کردم نعمت خدا برای شما علیکم بالای شما و رضیت لکم الاسلام، برای شما برگزیدم اسلام دینا، یک نظامی که منهج زندگی تان است، ضابطه حیات تان است. در اونجا مکمل کل امور دینی تانه به این احکام الله که نظام اسلام است به این عیار ساخته. بنابراین دین اسلام دین کاملی است که تمام احکام مورد نیاز بندگان را در بر دارد. هر قدر چیزی که تو نیاز داری در اسلام وجود داره و هیچ گونه نقص یا تضاد و تناقض یا دوگانگی را در آن را ندارد. در دین اسلام تناقض پیدا کرده نمیتونی، تضاد پیدا کرده نمیتونی، نقصان پیدا کرده نمیتونی. بشریت که به کدام چیزی نیازمند است کتاب الله او را بیان کرده، بلکه یک آیین و برنامه کامل زندگی است که موافق با فطرت انسان، یک آسان و قابل تطبیق، دو دارای بخشش و گذشت. اگر کسی کوتاهی و نقصان میکنه بخشش میشه، مناسب به هر زمان و مکان. دین اسلام در هر زمان قابل تطبیق و در هر جای قابل تطبیق، مسلط بر همه احوال بندگان است. حالات بنده ها کلش اسلام مراقبت میکنه، برش برنامه داره. یک حالت انسان نیست که اسلام برش برنامه نداشته باشه. پس وقت کمال دین واضح شد که دین اینقدر کامل است که هیچ نیازمندی بشر باقی نمیمانه، چطور شده میتونه که اسلام یک کسی ترک کنه، اعراض بکنه و بره به نظام دیگر رو بیاره؟ از او خاطر مؤلف میگه پس کسی که از الله جل جلاله و پیامبرش صلی الله علیه و سلم فرمان میبرد به استوارترین آیین که مبنای آن توحید حق تعالی و دارای ارزش‌های والای حق و عدل است و بالاخره به خیر دنیا و آخرت راهنمون میگردد، الله متعال میفرماید یعنی کسی که به دین اسلام یقینا چنگ میزنه، حقیقت دین اسلام اول بنیادش عقیده یکتاپرستی الله متعال است که کل احکامش استوار به عقیده توحید الله متعال است. و اینمی عقیده توحید الله ارزش خیلی بیش بهای داره که انسان وادار به حکم عدل میکنه. تو همیشه به عدالت قایم میباشی. به عدالت قایم شدن ثمره و نتیجه چیست؟ ثمره و نتیجه اونمو خیر دنیا و آخرت در پیشت آمده رایست. و این را ما نمیگیم بلکه کتاب الله میگه. مؤلف این آیت به استدلال پیش کرده ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. سوره اسراء آیت اون چیست؟ 9 الله می فرماید یقینا همان این قرآن برای هدایت میکند که آن استوارتر است. قرآن کریم به او تو را میبره، استوار است، محکم است، کجی، کوری، نقصان، ضعف
سستی در او قطعا وجود نداره. پس وقتی ای تو راه را قرآن برای معرفی میکنه، آلی اگر این را ما ترک میکنیم به راه دیگر حرکت میکنیم، معلوم شد که تو نعوذ بالله نقضی دین خدا کرده، دین خدا ناقص میپنداری و ای را قابل روان شدن نمیدانی. از امو خاطر است که انسان از این مرتبه مکمل از اسلام میبراید. پس امکان ندارد بنده با نافرمانی و سرپیچی از اوامر الله جل جلاله و رسول او صلی الله علیه وسلم و مخالفت با کتاب بزرگوار او به خیر و صلاح دنیا و آخرت نایل آید. هیچ جمع شده نمیتواند. چرا؟ خیر دنیا و آخرت در پیروی از هدایات و تعلیمات الله متعال که در کتاب خود ذکر کرده در اون افته است. یک انسانی که به او عمل نمیکنه، رو نه آورده، او را نمیپذیره، چطور شده میتونه خیر دنیا و آخرت حاصل بکنه؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید، روایت نسائی است، احسن الهدی هدی محمد. چرا پیغمبر اسلام در هر خطبه خود که او را به نام خطبه حاجت یاد میکنه، همیشه که پیغمبر اسلام وعظ نصیحت میکرد، قبل از او بعضی کلمات میگفت که در جمله این میگه فین چیست خیر الحدیث کتاب الله و خیر الهدی هدی محمد. این کلمات هم آمده که احسن الهدی هدی محمد، بهترین روشی کیست؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم است. پس هیچ راه درست و بهتری وجود ندارد جز راه هدایت کی؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم. و امکان ندارد بنده به خاطر خیر و صلاح دنیوی و اخروی خود جز راه هدایت چیست؟ راه هدایت پیامبر صلی الله علیه و سلم، راه دیگری که با برنامه هدایت رسول الله صلی الله علیه و سلم مغایرت داشته باشد را در پیش گیرد. هیچ امکان نداره. یک انسانی که پشت خیر دنیا و آخرت خود در جستجویش است، بدون راهنمایی و هدایت رسول الله صلی الله علیه و سلم هیچ راه هدایت برای خود پیدا کرده نمیتونه. بلکه کمال سعادت و راهنمایی بنده به اندازه پیروی او از راه و روش پیامبر صلی الله علیه و سلم می باشد. پس انسان زمانی در درجه تکامل میرسه، راه خیلی خوب برش میاثر میشه، هر قدر که کمال در پیروی پیغمبر صلی الله علیه و سلم نصیبش میشه. هر قدر که تو کامل از پیامبر پیروی میکنی، امو قدر درجه تو در زندگی تو عالی شده میروه و امو خیر دنیا و آخرت نصیبت میشه. از جان خود نه، بلکه اینا مؤلف رحمه الله استدلال از آیات کتاب الله کرده که سوره اعراف آیه 158 است. قل یا ایها الناس انی رسول الله الیکم جمیعا. اصلا قبل از این آیت دیگری که الله متعال در اونجا بیان حالات اهل کتاب میکنه، یهود میکنه، الذين يتبعون الرسول النبي الامي، و کسانی که تابعداری پیغمبر میکنه که او پیغمبر نبی است او امی است. الله برای او را منتخب کرده برای نبوت و امی است که هیچ خوانده و نویسنده چی نوشتن الذي يجدونه مكتوبا في التوراة عندهم في التوراة والانجيل، که پیامبر علیه السلام نامش، اوصافش، مشخصاتش در به نزد خودشان در کتاب خودشان تورات انجیل میافه دیگه. یا اینمی مردم ها باید تابعداری تر پیغمبر بکنه، لیاقت و اهلیت زیره داره که او مقتدا باشه. چرا باشه؟ کارنامه ها یا پروسه کاری رسول الله صلی الله علیه و سلم خودش نمایانگر صداقت و عدالت رسول الله صلی الله علیه و سلم است. او کارایی که پیغمبر میکنه، او کارا و غیر از اینطور کسی شخصیتی که یقینا او مقتدا و امام باشه دیگه کس نمیتونه. و چرا؟ برنامه پیغمبر کلش مثبت است، هیچ نقصانی دو نیست. یأمرهم بالمعروف و ینهاهم عن المنکر، امر به نیکی میکنه و منع میکنه از چی منکر. و یحل لهم الطیبات، برشان چیزایی چی را؟ پاکیزه، آن چیزی که سبب غذایت انسان میشه، سبب فایده انسان است، او را برش حلال بیان حلتش میکنه. و یحرم علیهم الخبائث، چیزای خبیث، چیزای گنده و پلیت بیان حرمتش پیغمبر میکنه. و یزع عنهم اسرهم، امو بارای سنگینی که سرشان بود او را از پیشش دور میکنه. چرا؟ شریعت پیغمبر صلی الله علیه و سلم آسان، قابل تطبیق، هیچ نوع دشواری بالای کسی نداره. والاغلال التي كانت عليهم، کدام زولانه هایی که سرشان بود او را پیغمبر دور میکنه. و کدام زولانه ها بود؟ یعنی احکامی بود که سبب پایبندی ازواج شده بود، خود محدودیت قرار داده بودند. از او خاطر الله متعال حالات پیغمبر علیه السلام برشان بیان میکنه که اینطور پیغمبر پیرویش خیلی زیاد قابل چی است؟ قابل تابعداری است که زود و سریع
تابعداری از این شوه، به خاطر که طور کارایی را میکنه که کارا خود نماینگر عدالت و صداقت و راستی پیامبر صلی الله علیه وسلم است. و بعد از او الله متعال میفرماید که فالذین آمنوا به، کسی که به پیغمبر ایمان میاره و عزروه و نصروه، تعظیم و بزرگداشت پیغمبر داره، نصرت و امداد پیغمبر میکنه در برنامه‌هایش، در احیای زنده کردن سنتش، در مقابل دشمنایش استادگی میکنه، کمربستگی رسول الله صلی الله علیه و سلم میکنه. واتبعوا النور الذی، تابعداری از کی میکنه؟ از قرآنی که حیثیت نور داره، روشنی که خودم صداقت و کمالش روشن است از قرآن و دنیا را هم روشن کرده، از او را تابعداری میکنه. کدام نور؟ الذی انزل معه، همون نوری که امرای پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله متعال روان کرده، او را پیروی میکنه. اولئک هم المفلحون، اینمی مردم ها صاحب رستگار هستند، اینمی مردم ها کامیاب هستند. این مسئله اهل کتاب بود. کسی میگفت که تنها خیر به اهل کتاب پیروی بکنن؟ نه، در این آیت الله متعال میگه قل یا ایها الناس انی رسول الله، بگوی پیغمبر علیه السلام به کل مخلوق اعلان بکو که انی رسول الله الیکم، من پیغمبر الله به سوی شماستم، جمیعا برای تمامیتان. الذی، مو پیغمبر او ذاتی که له ملک السماوات، خاص اختیاری از اوست پادشاهی آسمان ها و الارض زمین، لا اله الا هو، نیست لایق پرستش و بندگی. در برنامه پیغمبر که شروع میشه در سر فرستش، اولین پیام پیغمبر و آواز پیغمبر همیسته که لا اله الا هو، نیست لایق پرستش و بندگی، نیست نظام و حاکمیت غیر از الله متعال. تشریع و قانونگذاری را الله میکنه، حاجت روا و مشکل کشا الله متعال است. یحیی و یمیت، دلیلش چی است که لایق عبادت تنها الله است؟ به خاطری که زندگی و مرگ به اختیار الله متعال است. او زنده میکنه و میمیرانه. در مخلوق کسی را پیدا نمیتونه که به چیزی حیات بخشیده باشه، از عدم او را به وجود آورده باشه. از خاطری دلیل است، در این صفت کسی قطع شریک نیست. پس وقتی که پیغمبر از جانب الله متعال به صفت پیغمبر به کلی مخلوق آمده باشه، هیچ کسی حق اعراض و سرپیچی را نداره. از خاطر الله متعال میفرماید فآمنوا بالله، ایمان به الله بیاری، وحدانیت و یکتا پرستی الله را بپذیری، و رسوله، بالای پیغمبرش ایمان بیاری، النبی که پیغمبر است، الامی که چیز خوانده نوشته کرده نمیتونه، الذی یؤمن بالله، و شخصی که یقینا ایمان و عقیده به الله داره. یعنی تو نیست که دیگران را دعوت بده و خود سرش عمل نبکنه، چرا که هر رهبر تا وقتی که خودش باورمند به برنامه خود نباشه، دیگران را برش دعوت داده نمیتونه. اولین کسی که باور و یقین پخته داره بالای سالم بودن برنامهش، صحت برنامهش، او رسول الله صلی الله علیه و سلم است. و کلماتی، به کلمات الله متعال چیسته؟ ایمان داره. یعنی کدام وعده هایی که الله کرده یا کدام احکامی که الله روان کرده، اول عملی کنندش رسول الله صلی الله علیه و سلم است. و بعد از اون میگه واتبعوه لعلکم تهتدون، شما تابعداری رسول الله صلی الله علیه و سلم بکنید، پیروی از او را بکنید، نقش و قدم از او روان شوید، برنامه و تعلیمات از او را در زندگی خود تطبیق بکنید. چرا؟ لعلکم تهتدون، راهیابی برای انسان زمانی میسر میشه که خلص تابعداری رسول الله صلی الله علیه و سلم بکنه. از این آیات قبلی و آلی که ما شما خواندیم، دو گپ همیشه به دست ما آمد. یک گپ ای بود که دین ما کامل است، هیچ نوع نقصانی در او دیده نمیشه. یک دوم است که آن چیزی که سبب خیر دنیا و آخرت ما میگرده فقط پیروی از منهج رسول الله صلی الله علیه و سلم است. اگر از این خلاف ورزی شود، معلوم شد که انسان از دایره اسلام بالکل بیرون میشه، حقیقت برش نمیشه. پس آن که از پیامبر صلی الله علیه و سلم پیروی کند هدایت شده و رهنمون است، و کسی که از اوامر رسول الله صلی الله علیه و سلم سر باز زند گمراه است. چرا که الله سبحانه میفرماید، اینه الله متعال چی میفرماید در سوره نساء 115، و من یشاقق الرسول من بعد ما تبین، کسی که مخالفت پیغمبر میکنه پس از اینکه واضح شد له برایش الهدى هدایت، و یتبع غیر سبیل المؤمنین، و این تابعداری میکنه غیر از راه مؤمنان را، نوله ما تولا، ما میگردانیم او را با آن چیزی که او گشته، و نسله داخل میکنیم جهنم، و جهنم و ساعت مصیرا، خیلی بد بازگشت است، ام جایگاه است بر امی جهنم برای دیگرها. یکی از جمله
مسئله مهمی که فعلا در عصر حاضر ما بسیار سر و صدا و هیاهوی برپا کرده، همین موضوع سلفی بودن و در راه سلف رفتن است. همیشه این گپ در بین توده های مردم خیلی زیاد تو بالا میشه. مردم اینطور فکر میکنه که سلفیت هم یکی از جمله گروه هاست، یک حزب است و یک طایفه با هم جدا شدگی از دیگر است. از او خاطر انتقاد به اعتراضشان هم است که در اسلام حزب و حزبگرایی وجود نداره، فقط الله متعال مخلوق به دو تقسیم کرده، یک فقط فرقه مسلمان است، دیگهش کافر است. چرا شما سلفی خود سلفی میگیره؟ سلفی یک تنظیم نیست، بلکه سلفی به منهج سلف روان شدن، دین به فهم سلف عملی کردن. کدام فهم، کدام برداشتی که سلف از دین داشتن امو برداشته امروز هم تعقیب بکنیم. این موضوع دینمی آیت ذکر است که و من یشاقق الرسول، کسی که مخالفت پیغمبر میکنه پس از اینکه واضح شده برش هدایت. تعجب در است که الله متعال میگه سند سر کسی ثابت شوه، حجت قائم شوه و بعد از او راه دیگری را در پیش بگیره، بسیار سخت است. این آیت وعید شدید است. افسوس است که این آیت ما میخوانیم اما ما میبینیم که در جامعه خود افرادی را مشاهده میکنیم که مکمل صراحتا از این آیت مخالفت میکنه. چرا؟ الله متعال میگه کسی که بعد از حصول هدایت، یعنی وضاحت دلیل از رسول الله برش، باز راه پیغمبر اعلام میکنه، راه دیگر را میگیره و راه مؤمنان را اعلام میکنه، راه دیگر را میگیره. الله متعال برش میگه که در دنیا هم برش امور راه گمراهی را کی اختیار کرده و امور را برش چی میشه؟ روان میشه و اسباب برش مهیا میشه و در آخرت هم داخل جهنم میشه. عالی از کدام چیزی که پیروی کرده هم دمو را میروه. ما میبینیم صراحتا سنت رسول الله میایه، مردم ما سنت پیغمبر علیه السلام میگذاره. حدیثات تدوین شده، در کتابا مکمل نوشته شده، سندا ذکر است، راویات تحقیق شده، واضح سنت پیغمبر علیه السلام معلوم میشه برای مردم سنت پیغمبر را ترک میکنه و میره برای دیگره. ما سلفیت این معنا را نداره که علمای ائمه مجتهدین به باد هوا بدن و او را از بین ببرن و او را بد بگن و او را رد کنن. کلا و قطعنا، بلکه اونمو سلفی ماست، ما برای از روان هستیم. خب مشکل اینجاست زمانی که حدیث پیغمبر صلی الله علیه وسلم واضح و برملا میایه، ما با وصفی که حدیث خوب میبینیم، میشنویم، میفهمیم، بازم رأی امام خدا یا رأی عالم خدا یا رأی پیر صاحب خدا یا رأی هر کسی که معظم و قابل قدر به نزد ما شناخته میشه، ما او را تعقیب میکنیم با وصفی که در مقابلش فتوای رسول الله صلی الله علیه و سلم موجود است. اینجا بسیار مشکل است که تأسف است. قرآن کریم آیت خوانده بود، شاید در او زمان کسی مطلب این آیت نمیفهمید، اما امروز خیلی مصداقش موجود است که ما شما حدیثی سری پیش میشه، مردم میگه که نه چیسته ایرا فلانی امامی ما نگفته یا پیری ما نگفته، خودشان مخالفت میکنه. یک دوم موضوع میگه و یتبع غیر سبیل المؤمنین، مراد از مؤمنین اونمو سلفی ماست که در اوایل است، کسایی که الله متعال وارد تایید کرده، راه ازواسته، تو راه ازوا را اعلام میکنی، از خود دیگه راههای را میکشی. امروز که بدعت ها پیدا میشه، آیا کدام کاری خیر است که پیغمبر علیه السلام نکرده باشه؟ کدام خیر است که اول صحابه، تابعین، تبع تابعین به او اقدام نکرده باشه؟ اینطور شده میتونه که امروز ما کارهای خوب پیدا بتانیم اما او روز مردم نمیفهمید. اینجاست ما که دعوا میکنیم که به منهج سلف روان شویم، اینی آیت دلیل ماست که باید تبع چیسته غیر سبیل المؤمنین اگر میکنه مخالفت است. مفهوم مخالف آیت ما را دعوت به چی میده؟ که اتباع سبیل مؤمنین شود و کدام منهج و روشی که سلف رفته ما باید برویم. او اگر نه سلفیت کدام تنظیم نیست. اگر کسی به هر نام است همین منهج تعقیب میکنه او را ما سلفی گفته میتونیم، چرا که دین به فهم سلف میفهمه و منهج سلف تعقیب میکنه و همین آیتش است. الله متعال میفرماید الله متعال نصیب بکنه برای ما و شما که یقینا به فهم سلف یا برای منهج سلف ما روان باشیم. اگر روان بودیم بصیرت دیگه هم الله نصیب ما میکنه، چرا که وعده الله متعال است. کسی که کج میره همون راههای کجی برش پیش شده میاد، نعوذ بالله وسواس شیطان درش اضافه میشه، شبهات در قلبش میفته، پشتی همو آیاتا و احادیثی که متشابهات است پشتی ازو میگرده برای اثبات امور رای کج خود.
اما کسی که رای واقعی و مستقیم و بی آلایشه بدون کدام نعوذ بالله کجی و کوری را میگیره، الله همه چیز واضح میکنه. پیروی کتاب الله و سنت رسول ام اطمینان به قلب میبخشه، ام هیچ شبهه و وسواس شیطان سرت کارگر نمیشه. الحمدلله شما مجموعه است که سابقتان یک قسم بود حالت عمرتان و امروز دیگه قسم. خودی ما هم میتور بودیم و همه ما بودیم که الله سر ما احسان کرد. مقایسه کنی امی دو حالت زندگیتان، حالت قبلی تانه با حالت امروزی تان که چقدر فرق و تفاوت کرده، که پیروی کتاب الله و سنت رسول الله چی بصیرت در قلب ما پیدا کرده، چی روشنی پیدا کرده و تا دین روزه که ما دنبال هر کسی میدویدیم رأی از او را ترجمه دادیم کدام حالت ما بود. پس هر کسی نافرمانی الله جل جلاله و رسول او صلی الله علیه وسلم را در هر امر از امور مرتکب شود، چون این شخص به سبب آن عمل فاسق و گمراه گفته می شود، اگرچه ادعا کند که این کار را به منظور تحقق یافتن مصلحت یا بازداشتن از مفسده انجام داده است. امروز که بدعت ها زیاد شده و چیسته، هر کدام میگه، کلشان میگه وای میلاد خو سیرت پیغمبر بیان میشه. مردمایی که سالا سیرت نمیشنه آدم یک لااقل دم یک روز خو بشنوه، لااقل کی تو را من نکرده که دیگر روزا نشنو سیرت رسول الله صلی الله علیه و سلم؟ آیا کدام مانع موجود است؟ فقط می سیرت رسول الله در 12 ربیع الاول یا در ماه ربیع الاول میشه. عجیب است. اینجا چقدر خوب گپ است. هر کسی که خلاف دستور پیامبر، تعلیم پیامبر، منهج سلف راهی را پیدا میکنه به نیت ازی که دهی مصلحت است یا به نیت ازی که ما خدا چیسته از یک مفسده نجات میدیم، نه، این عمل نادرست است. مرتکب ازی چی میشه؟ فاسق شمرده میشه. و بعد از او چی میگه؟ زیرا مصالح با نافرمانی الله جل جلاله تحقق نمی‌یابد. مصلحت در فرمانبرداری الله می باشد، در فرمانبرداری رسول الله می باشد، نه مصلحت در نافرمانیش. چنان که مفاسد با قرار گرفتن بنده در امری که الله جل جلاله را ناراض می‌گرداند دفع نمی‌گردد. اگر تو مفسده را دفع می‌کنی، خب لیکن با واسطه چی؟ نافرمانی الله را وسیله برای دفع مفسده می‌گردانی. این گپ بالکل غلط است. دلیل خب و هر کسی با نافرمانی الله جل جلاله و پیامبرش صلی الله علیه و سلم دستور داده یا تشویق کند و آن را در انظار مردم خوب و زیبا جلوه دهد، چون این شخص شیطان است و فرقی میان شیطان انسی و جنی در همچون موارد نیست. یقینا که چرا شیطان دعوتش به سوی طاغوت است، برای طاغوت است و این مردکم برای طاغوت کرده. چرا؟ خلاف منهج سلف و خلاف تعلیمات و دستورات الله و رسول الله مردم نعوذ بالله دعوت داده. امر بدعت و امر نعوذ بالله خلاف سنت در انظار مردم زیبا ساخته، او را موجب ثواب جلوه میده. ما شما امروز میبینیم دعوتگرای بدعت و شرک چقدر است. همین نوروز چقدر مردم ها چی کردن؟ ملاها در تلویزیون ها میگفتن که پروا نداره بدون از اینکه مفاسد از او را در نظر بگیره که چقدر مفسده داره، مردم در شرک مبتلا میشه. اینی طور مردم ولو که انسان است، لنگی سفید هم زده، کالای سفید پوشیده، خود نماینده و مولای دین معرفی میکنه، اما در حقیقت شیطان است، به خاطر که در طاغوت دعوت داده. از علی رضی الله عنه روایت است، اون بر روایت امام احمد رحمه الله که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند لا طاعت لمخلوق فی معصیت الله عز وجل. تا فرمان برداری برای مخلوق نیست، ولو که پدرت باشه، پیرت باشه، مولایت باشه، امام باشه، هر کسی باشه، در آن چیزی که نافرمانی کی میشه؟ الله متعال میشه. پس هر که با نافرمانی الله جل جلاله و رسول او صلی الله علیه و سلم دستور دهد، چی در امور عقاید و چی عبادات و یا معاملات و یا سایر امور بندگان، شامل این حکم میگردد. خلاف دستور پیغمبر در هر بخش کی باشه، خلاف دستور الله در هر بخش کی باشه، دین میشه چی داخل است. هیچ وقت اطاعت مخلوق نمیشه در صورتی که نافرمانی خالق میشه. و هر کس به بدعت دستور دهد یا مردم را چی با راه و روش و برنامه رسول الله صلی الله علیه و سلم دعوت نماید، آن شخص خود گمراه و دیگران را چیست نیز گمراه میکند. الله جل جلاله میفرماید و ان هذا صراط مستقیما، یقینا نمیرا الله یک سلسله احکام پیش ذکر کرده و بعد از او میگه که در رأس از او دعوت به سوی توحید الله متعال است. میگه این راه مستقیم است فتبعوه، شما تابعداری این میرا را بکنی. راه پیغمبر یک راست، 4 را 5 را 10 را نیست، راه پیغمبر یک راست. الله متعال میفرماید به پیغمبر علیه السلام که مردم بگو که راه ما اینمی راه است مستقیم است.
ولا تتبعوا السبل، شما تابعداری راه های مختلف نکنی، فتفرق بكم عن سبیلی، شما را جدا می سازه از چی؟ از راه الله متعال. یقینا که راه الله متعال واضح اعلام میشه، راه پیغمبر اعلام میشه. اینجا فتفرق بكم عن سبیله، از راه الله شما را جدا می سازه. ذالکم وصواکم به، این حکمی است که به طریق تاکید براتان حکم میشه. وصیت امو حکم میگه که منسوخ نمیشه. آخری عمر یک آدم که کدام گپ برای ورثه خود میگه، اولیای خود میگه، معنایش است که خیلی مهم است و دیگر نسخ هم نمیشه. این حکم تاکیدی الله متعال است که تابعداری از روش رسول الله صلی الله علیه و سلم و مخالفت با راههای دیگره. لعلکم تتقون، شاید که شما در دنیا از گمراهی نجات پیدا بکنی، تقوا وقایه شوی و در آخرت از عذاب الله متعال. در این درس مو شما که مؤلف رحمه الله برای شما 3 مرتبه را بیان کرد که با وصف که درجه عالی و بلند برای مؤمنا درجه احسان است که انسان باید در عقیده خود احسان داشته باشد، در عمل خود، در اخلاق خود احسان. ایره میگه که مو شما در عقیده احسان ایره میگه که خالص هر عملت به خاطر الله متعال باشه، مثل که در حدیث جبریل امین برای ما واضح شد که ان تعبد ربک کانک تراه فان لم تکن تراه فانه یراک. همون قسم عبادت کردن این احسان در چی است؟ بگه عقیده است که کل عملت خالص برای الله باشه. احسان در عمل ایره میگه که 100% موافق برنامه و تعلیمات رسول الله صلی الله علیه و سلم باشه. و احسان در اخلاق ایره میگه که آن چیزی که الله متعال ما را فرمان داده که ما مقابله با وسوسه های شیطانی، با نعوذ بالله در راه دعوت کدام مصیبت ها و تکلیف هایی که متحمل بشیم او را به خاطر رضای الله متحمل شیم. اینی را احسان در اخلاق میگه و این درجه عالی برای مؤمنای واقعی است که او را محسنین میگه. او کسانی هستند که با وصفی که عقیده صحیح داره، عمل سالم و درست داره و با وصف از او چیسته، از مشتبهات، از مکروهات، از این چیزا مکمل خود نگاه کرده. بعد از او اگر به این درجه انسان نباشه، درجه دوم خام داشته باشه که صحت عقیده و پابندی از اوامر الله و از منهیات الله، با وصف که بس اوقات در مشتبهات واقع شده باشه، در مکروهات واقع شده باشه. سوم درجه که او سبب دائم باقی ماندن در اسلام است و آدم دائم در جهنم باقی نمیمونه، آخر الامر در جنت میره. و صحت عقیده است که خدا از شرک و از کفر و از این گپا انسان نگاه بکنه، با وصفی که از پیشش بس اوقات امر الله متروک است یا از منهیات الله اجتناب نکرده، لیکن آخر الامر جایش جنت هست، با وصفی که در جهنم شاید عذاب ببینه اگر الله معاف نکرد، اگر توبه نکرد. در این صورت این درجه آخری است. اگر از این درجه انسان برآمد که پیش ما گفته شد که اگر یکی از نواقض اسلام این آدم مرتکب شد از دایره اسلام میبره، باز دیگه این آدم دعوای ایمان کرده نمیتونه. و صلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا مدثر مزمل مصدق مطهر افتخاری کبیر حسب امت یعنی محمد ارمغان محمد حسن حسان محمد لقد اعجب العالم عظیم شان محمد هدایت شو عالم تد قرآن پو بدرگا جبرائیل بی همیش ورطا پخوا کتابی دا با یک دم از لوح محفوظ و نجما بما نازل شده این کلام به محمد رسول الله انا نحن نزلنا انا له لحافظون. بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم
يؤمنون. منتظر یم هر کال د مدینه، منتظر یم هر کال د مدینه، لا قبول من دی سوال د مدینه، لا قبول من دی سوال د مدینه. منتظر یم هر کال د مدینه، منتظر یم هر کال د مدینه، لا قبول من دی سوال د مدینه، لا قبول من دی سوال د مدینه. د دنیا د عشق د جال ترا درومي، د دنیا د عشق د جال. ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درس سیوم بیان وجوب اطاعت از الله جل جلاله و پیامبرش صلی الله علیه و سلم. درس سیوم بیان وجوب اطاعت از الله جل جلاله و پیامبرش صلی الله علیه و سلم. درس‌های گذشته ما متعلق مفهوم کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله بود. ما مقصد کلمه را فهمیدیم که مراد از لا اله الا الله چیست و از محمد رسول الله چیست. یقینا درس‌های خیلی مهم بود، به خاطر که یک مسلمان باید هدف لا اله الا الله و محمد رسول الله را درک بکنه که لوازم اینی کلمه چی است و مقتضیاتش چی است، از ما چی مطالباتی داره. از امو خاطر بود که هر مسلمان باید، اگر مرد است اگر زن است، باید مطلب و مقصد کلمه را بدانه. امروز درس در مورد عزیز که اطاعت الله و رسولش واجب است، ضروری هست. اینجا واجب به معنای از او نیست که اصطلاح فقها است که فرض، واجب، سنت، مستحب میگه. زمانی که کلمه وجوب در اینطور کتابا میه، مراد از پیشش فرضیت است، لازم بودن و حتمی بودن است. یعنی یک امر ضروری است که ما اطاعت از الله و رسول الله بکنیم. حالی مفهوم اطاعت چیست؟ اینجا بر ما تشریح میشه. اطاعت الله جل جلاله و پیامبرش صلی الله علیه و سلم اصل از اصول دین اسلام است. اگر یک کسی با وصفی که میپذیره اسلام، اما اطاعت از الله نمیکنه، از حکم الله نمیکنه، اطاعت از حکم رسول الله نمیکنه، یا آدم مسلمان نیست. از او خاطر میگه که بنده مسلمان شمرده نمیشود تا آنکه تابع و منقاد اوامر الله متعال و اوامر پیامبرش صلی الله علیه و سلم نباشد و معتقد باشد که طاعت الله جل جلاله و پیامبر صلی الله علیه و سلم بر وی واجب است. در پهلوی ازی بعد عقیده و باور داشته باشی که یقینا حکم الله سر ما ضروری است و حکم پیغمبر صلی الله علیه و سلم سر ما ضروری است. پس کسی که فرمان بردار و مطیع اوامر الله جل جلاله و رسول او صلی الله علیه و سلم بود، یقینا رستگار شده، خوشنودی، رحمت، فضل و کرم الله متعال را به خود جلب نموده و از عذاب دردناک نجات یافته است. اما کسی که از طاعت الله و پیامبرش صلی الله علیه و سلم سرپیچی نبوده و روگرداند، یقینا زیان و خسران بزرگ و آشکار را به خود جلب نموده و خیشتن را در معرض قهر و غضب و عقوبت الهی قرار داده است. و اگر کسی ادعا کند که او میتواند و اجازه دارد که از اطاعت و حدود الله جل جلاله و پیامبر صلی الله علیه و سلم خارج شود، چنین شخص کافر است، زیرا الله جل عظمته میفرماید. در اینجا مؤلف رحمه الله نصوصی را از قرآن و حدیث جمع کرده که دلالت بالای لازمی بودن و فرض بودن اطاعت الله و رسولش میکنه. یعنی این گپی از بیرون نیست، گپی است که کتاب الله متعال ای را تایید میکنه، تصدیق میکنه که اطاعت الله ضروری است. آیت اول که از سوره احزاب است، آیه 36، الله متعال میفرماید و ما کان لمؤمن ولا مؤمنه، نیست برای مؤمن، مرد مؤمن و زن مؤمن، اذا قضى الله و رسوله، زمانی که فیصله کنه الله متعال و پیغمبر او امرا یک کاری را، ای یکون لهم الخیرة، که باشه بر ازوا اختیار، من امرهم، در امور خیش. هیچ مؤمن اگر مرد باشه اگر زن، در امور خود بعد از فیصله الله و رسول الله دیگه اختیاری نداره. و من یعص الله و رسوله، کسی که نافرمانی میکنه از الله و رسول الله، یعنی مخالفت حکم الله، امر الله و رسول الله را میکنه، فقط ضل ضلالا مبینا، یقینا ای گمراه شده به گمراهی آشکارا. آیت اگرچه در مورد خاص نازل شده، زمانی هست
که زینب رضی الله عنها را زید رضی الله عنه طلاق داده. زینب رضی الله عنها از جمله اقارب پیغمبر صلی الله علیه و سلم است، زن خیلی از خاندان بزرگ. لیکن زید رضی الله عنه اگرچه در حقیقت غلام نبوده، لیکن نام غلام سرش نهاده شده و آزاد شده پیغمبر صلی الله علیه و سلم است و او را متبنا گرفته برای خود. اما بازم او را طلاق میده. یک صدمه بزرگ است که یک زنی از یک خاندان بزرگ از طرف زید رضی الله عنه طلاق میشه. در اونجا هست که چیسته پیغمبر علیه السلام وقتی زید رضی الله عنه را میگه که را نگاه کو و ایره طلاق ندی، لیکن موافقت در بینشان نمی آید. بعضی ها قائل به ایستند که در مورد از او نازل شده و بعضی مورد دیگری را نقل میکنه که زنی بود از جمله زنای صحابه کرام که او را طلاق داده بود. پس بعد از عدت طلاق میخواستند که با هم باز نکاح بکنه، تجدید عقد بکنه، لیکن اقارب و اولیای زن نمیگذاشتند که او را به نکاح بگیره. الله متعال این آیت را روان کرد. اما حکم قرآن کریمی طور است وقتی آیت میه به شکل قانونی عمومی میه، یعنی برای همگان می باشه و در اینجا اهمیت فرمان الله و رسول الله برای ما واضح میشه. زمانی که در مورد شخصی فیصله الله و رسول الله صورت میگیره، باز هیچ نوع اختیار به چیسته هیچ بنده مؤمن و زن، مرد باشه یا زن باشه، وجود نداره. تعجب است امروز فرمان الله در یک امر میره اما ما مردم همون فرمان الله را نادیده میگیریم. فرمان رسول الله در یک مورد هست اما ما نادیده میگیریم. به طور مثال فرمان الله است کدام زنی که شوهرش وفات بکند اگر این حامله نباشه 4 ماه و 10 روزه سوگواری یا ترک زینت احداد برش میگه. ای در خانه شوهر تیر بکنه، یعنی ای گشت و گذار نمیتونه، در جای رفته نمیتونه، امینجا امی عدت خود سپری بکنه، زینت نمیتونه، کسی را خواستگاری نمیتونه. اما با تاسف امروز مردم ما به مجردی که شوهر زن وفات بکنه 3 روز بعد یا 4 روز بعد پدر دختر آمده و دختر خود به در میبره در خانه خود، در حالی که خلاف حکم الله متعال است. ما میبینیم علتش ایسته که مردم اعتنا نمیکنه به حکم الله متعال، حالان که در حکمی که الله کرده در او مصلحتای خیلی زیادی میباشه اما ما نمیدانیم. یا به طور مثال الله متعال حکم کرده سود نخوره، چرا که جنگ با الله هست، اما ما میبینیم که امروز مردم سود میخوره. اینجاست که خلاف اطاعت الله متعال مردم قدم بالا میکنه. عدم تابعداری از پیامبر صلی الله علیه وسلم و از اوامرش. امروز که به بدعت ها ما مبتلا شدیم، به خاطر مبتلا شدیم که اوامر پیامبر صلی الله علیه وسلم در نظر نمیگیریم. پیغمبر علیه السلام برای ما میگه که من عمل، حدیث پیش تیر کردیم، من عمل عملا لیس علیه امرنا فهو رد. کسی که یک کاری را انجام میده که او دستور ما موجود نباشه، او مردود است به نزد الله متعال. اما ما اعمال را خود ایجاد میکنیم، کیفیتش، طریقیش، تخصیص جایش، تخصیص زمانش، کیفیتش از خود ایجاد میکنیم. حتی عمل نو پیدا میکنیم که سابقه وجود نداره اما میگیم این موجب ثواب است. پس اینجا معارضه است با قول پیغمبر صلی الله علیه وسلم. پیغمبر علیه السلام میگه کسی که عمل انجام میده که اوجه دستوری ما نیست، او چی است؟ مردود است. اما تو میگیم نه موجب ثواب است. تعجب است. در این آیت برای ما واضح شد که توری کس کاری را که الله متعال و پیغمبر فیصله بکنه، بعد از او مرد مؤمن و زن مؤمن هیچ حق نداره که مخالفت از او را بکنه. این آیت مرتبه و مقام اطاعت الله و رسول الله را برای ما واضح می سازه که امر ازواج ضروری است. لازم است که تو چون تسلیم شده خود اقرار اعتراف کرده معنای لا اله الا الله امی بود که ما اوامر الله را میپذیرم، هر حکمی را که سرم میکنه ما او را در سر میرسانم. معنای پیروی از پیامبر صلی الله علیه وسلم می بود که اوامر از او را ما بجا میکنم، اما وقتی بجا نمیکنی مخالفت است. یک و می فرماد در سوره محمد آیه 33 یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله، ای کسانی که ایمان آورده اطاعت الله را بکنی و اطیعوا الرسول، اطاعت پیغمبر الله را بکنی. اینجا مسلمانا الله متعال را مأمور می سازه که اطاعت الله و اطاعت رسول بکنه. ولا تبطلوا اعمالکم، اعمالتان باطل نسازی، محو نکنی، بی اثر نسازی.
آیت از سر اول آیت ایرا بر ما فرمان میده که شما اطاعت الله و رسول بکنید، لیکن در آخر میگه اعمالتان باطل نکنید. از اینجا معلوم میشه که بعضی اسبابی است که سبب باطل شدن عمل میشه. معلوم شد که کسی که اطاعت الله و اطاعت رسول الله را نمیکنه او عملش باطل است، محو است، اثر نداره. ما اعمالی که انجام میدیم به این نیت مقصد انجام میدیم که عمل ما نتیجه را به بار بیاره، ثمره داشته باشه. اگر یک انسان محنت میکنه، زحمت میکنه، اما ثمره نداره، او به هدر میره. چرا که تو محنت کشیدی، زحمت کشیدی، اما ثمره در دست نآوردی. تاسف است ما در صورتی که محنت و زحمت کار دنیا را میکنیم، اگر همون نتیجه دنیا مرتب نمیشه بسیار خفه میشیم، به خاطر که محنت کردیم، زحمت کردیم، اما نتیجه مرتب نشده. پس الله متعال در امور آخرت ما را دعوت میده به سوی اطاعت الله و رسول الله، و بعد از اون میگه که اعمالتان باطل نکنید. بطلان عمل زمان میشه که خلاف فرمان الله، اطاعت الله و خلاف فرمان اطاعت رسول الله صلی الله علیه و سلم کار شوه یا عمل انجام داده شوه. اگر اینطور باشه این اعمال با وصفی که محنت زیادی کشیده باشی به نزد الله متعال مقبول نیست، هیچ نوع اثری نداره. و می فرماید سوره آل عمران آیه 132 و اطیعوا الله و الرسول لعلکم ترحمون. الله متعال رحمت خود موقوف می سازه بالای اطاعت الله و رسول الله. هیچ انسان نیست که به رحمت الله ضرورت و نیازی نداشته باشه. ما هر لحظه عمر ما به رحمت الله ضرورت داریم. این کل زندگی ما، وجود ما، آثاری که بیرون مشاهده میکنیم، امو کمال ما، مرتبه و حیثیت ما، کلش نتیجه اثری رحمتی کیست؟ الله متعال است که الله رحم کرده. اگر الله رحم نکنه، الله میتونه انسان در می حالت عذاب بده، جای به جای کنه، هیچ امر، هیچ اختیاری دیگه کسی نداره. اما الله رحمت میکنه، برایت عمر بخشیده، امکانات داده، از رحمت الله متعال استفاده میکنی. زمانی این رحمت سری تو میشه از جانب الله متعال که توی اطاعت الله و رسول الله را کرده باشی، فرمان الله را پذیرفته باشی، فرمان رسول الله را. به طور مثال الله فرمان داد که نماز بخوانه، پیغمبر طریقی خواندن نماز در شام برای ما بیان کرد که 3 رکعت نماز ما خواندیم. اینجا عقل در کار نمیندازیم که نه 3 رکعت نمیخوانیم، 4 میخوانیم، در 3 رکعت نمیشینیم، بلکه دیگه نمازها وارد 1 رکعت دیگر هم زیاد میکنیم، 4 میشه، باز این نماز ما خوب تکمیل میشه، به خاطر که در 1 رکعت اضافه تعظیم الله شد، قرائت شد، رکوع شد، سجده شد. نه، اینجا فرمان الله را به مطلقی پذیرفتن یا انجام دادن فریضه الله شد، اما کیفیت و طریقش و وقتش کلش پیغمبر برات بیان کرد. اینی اطاعت از الله و رسول الله. اگر یک انسان امیالی نماز اثر نخونه، اطاعت الله را نکرده. اگر یک انسان نماز میخونه اما به وقتش نمیخونه، دمی وقتی که پیغمبر مخوانده یا به اون کیفیتی که پیغمبر خونده نمیخونه، این اطاعت رسول الله را نکرده. در این صورت عمل تو هیچ نوع اثری نداره، به خاطری که نه اطاعت الله را کردی نه اطاعت رسول الله را. اگر از یکیش کردی از دیگیش نکردی، حالان که شرط قبولیت عمل اطاعت هر دوست. در دیگه جای سوره نساء آیه 13 و 14 الله می فرما و من یطع الله و رسوله، کسی که اطاعت الله و رسول الله را میکنه، یدخله جنات تجری من تحت الانهار. چقدر مفهوم واضح است. کسی که اطاعت الله و رسول الله، آیا اوامر الله و رسول الله جدا جداست؟ یکی با دیگه مخالف است؟ نه، اطاعت الله فرامین الله است، اطاعت رسول الله نقشه عبادت الله متعال است که پیغمبر برای تو داده، تو باید امور پیروی بکنی، از خود اضافگی، زیادت، کمی، نقصان هیچ چیزی برش نکنی. الله متعال میگه کسی که این 2 امر تکمیل میکنه، یدخله جنات، داخل میکنه الله در باغهایی که تجری روان میباشه، من تحت الانهار، در پیش زیر درختای قصرهایش جویها، خالدین فیها، همیشه در اونجا میباشه. و ذلک الفوز العظیم. یک کسی را که الله متعال رحم بکنه و الله برش توفیق عنایت بفرماید در دنیا که او اعمال خود در زیر اطاعت الله، فرمان الله سپری میکنه و همچنان اطاعت رسول الله، اونطور مردمان را الله در اینطور باغها داخل میکنه که زیر قصرهایش نهرها جاری است، خالدین فیها. باغای دنیا نیست که محو شوه، فصلا داشته باشه، همیشه دو هستند. اینمی و ذالک الفوز العظیم، داخل شدن در جنت الله که بعد از اون نه رنج است، نه زحمت است، نه دو است، نه دشنام است، نه مصیبت است، نه تلخیص، هیچ نوع
رنج و غم بر تو میسر نیست، اینی کامیابی بزرگ است. کامیابی بزرگ برای کسی حاصل است که یقینا در جای مهمانی الله متعال که جنت است داخل شود. بعد از او میگه و من یعص الله و رسوله، و کسی که نافرمانی الله را میکنه و رسول الله را میکنه و یتعد حدوده، تجاوز میکنه از حدود الله، چی میکنه؟ یدخله نارا، داخل میسازه ایره در آتش، خالدا فیها، که همیشه در آتش میباشه، و له عذاب مهین، به این طور آدم عذاب خیلی رسوا کننده یا سبک کننده است. مخلوق عاجز که الله متعال ایره پیدا کرده، چیزی توانمندی بالاتر برای خود نداره، همه داد الله متعال است. اما امی بخششایی که الله سرش کرده، ایره نعوذ بالله به باد هوا گرفته، به باد استهزا گرفته، بر علیه اطاعت الله مخالفتش شروع میکنه. یک کسی را تو اکمال کنی، همه نعمتها را سرش ارزانی کنی، اما او بخیزه در مقابل راه غلطی را بپیمایه، نعوذ بالله. بسیار زور میده آدم، چقدر انسان هیچ تحمل نمیتونه. پس امی قسم الله متعال انسان چی انعاماتی داده، لیکن باز همون نعوذ بالله رای دیگری را بگیره، رای شیطان را بگیره. از او خاطر و می فرماید دیگه جای که وام در سوره نساء آیه 69 تا 70 است، و من یطع الله و الرسول، کسی که اطاعت الله و رسول الله را میکنه، فاولئک، اینی مردم مع الذین، امرای کسانی هستند انعم الله علیهم که الله سرشان انعام کرده. کدام طایفه هاست؟ من النبیین، از انبیاء علیهم السلام، و الصدیقین، از صدیقین، و الشهداء، از شهدا، و الصالحین، از صالحین. اگر کسی اطاعت الله و رسول الله را میکنه، امرای 4 طایفه هست. و حسن اولئک رفیقا، خیلی نیک است و بهتر است اینمی طایفه از روی رفاقت و همراهی. ذلک الفضل من الله، این احسان از جانب الله است که کسی را الله توفیق میده که اطاعت الله و رسول الله را میکنه و او در منعم علیهم داخل میشه. و کفا بالله علیما، کافی است الله از روی علم. کدام کاری را که تو انجام میدی الله میدانه، امی کافی است. مردم تو را مدح بکنه، خبر شوه یا نشوه، هیچ غمیش نداشته باش. آیت بر ما از یک طرف این را معرفی میکنه که همراهی با همراه طایفه که الله همراهی از او را حسن گفته، چیزی نیک گفته، او را موقوف به اطاعت خود و اطاعت رسول خود کرده. در صورتی که اطاعت الله و رسول الله نشوه، اینمی مردم نمیتونه با اینمی طایفه منعم علیهم داخل شوه. یک موضوع است. دوم موضوع، این طایفه را که الله متعال انعام سرش کرده، این را به اوصاف ذکر کرده. جماعت مشخصی که گفته باشه فلانی جمع فلانی، اینطور نگفته، بلکه به یک صفت ذکر کرده. یعنی انعام الله سر کسانی میشه که اینی صفت داشته باشه. مثلا نبیین صفت نبوت داره و او مردمی است که الله در طول تاریخ انتخاب کرده برای رهبری بشریت، برای تربیه مردم، برای تزکیه مردم. این هر کس میفهمه که الله متعال تصدیق و تاییدش میکنه توسط معجزات. اما دوم طایفه کسانی است که انبیاء علیهم السلام تصدیق کرده، تایید کرده در مرحله اول. در مرحله اول تایید کردن این رولی خیلی زیاد داره. پس آنها بسیار مردم درک میکنه واقعیت را، اما در ساعت اول، زمانی که ترس است، زمانی که هراس است، زمانی که مورد لط و کوب و شکنجه قرار میگیری، اینجا خیلی مهم است که کسی تایید یک دعوت حق بکنه. روزگار آینده بسیار مردم پیدا میشه، چرا که حقیقتم زیاد واضح میشه برای مردم، گپام برش میرسه. اما در ساعت اول تصدیق کردن یک سخن پیغمبر، این گپ بسیار بزرگ است. از امو خاطر است که ابوبکر رضی الله عنه کدام مقام و منزلت کمایی کرده، به این خاطر کرده که در اول وهلت پشتیوانی رسول الله صلی الله علیه و سلم و تصدیق کنندش اجور شده. علی رضی الله عنه اول ایمان آورده، خدیجه رضی الله عنها هم اول ایمان آورده، اما یکیش خرد و دیگهش سیاسر بود که تنها در خانه زندگی میکرد. کسی که با پیغمبر شانه میداد در مقابل کفار ابوبکر رضی الله عنه بود و گپایش تایید میکرد. مفت نیست که کسی ما امروز یک نفری حقه گپ بشه خوب میفهمیم که حق است، از ترس قوم تایید کردن نمیتونیم. پیشتر یک برادر زنگ زده بود از یک مسجد، به یکی از برادرها کدام ریش سفید چیسته دستام انداخته، مردم هم جمع شده. مولا را میگه که اینی گپ چی طور است؟ مولا میگه من کار ندارم، میکوشی هر چی که میکنی. ببین یک تایید نمیتونه که بله اینمی حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم یا عمل پیغمبر علیه السلام است.
با وصفی که این موضوع در کدام سرحد رسیده. حتی زن مرد عالی الحمدلله کلگی میدانه. سعی کنیم ملا تایید کرده نمیتاره، یک نفر بیان خو نمیکنه، مردم خو نمیفهمونه، لااقل وقتی که مورد استفتاء قرار میگیره امی قدر نمیتونه که بله اینمی گپ درست است در حدیث پیامبر آمده، امی قدر گپ هم نمیکنه. چرا؟ به خاطر که از موقف خود میترسه که مردم بازمر از مسجد شاید بکشه. تایید کردن. ببینی در روزگار اولی که پیغمبر آواز توحید بلند کرده، کی است که تایید کنه پیغمبر صلی الله علیه و سلم در این درس؟ کی است؟ همونطور کسی پیدا شود؟ برای ما واضح است که یقینا در روزای اول کسایی که گپی تو را تایید کنه استاد شود بسیار کم مردم پیدا میشه. بعد از او وقتی که گپ شور خود در بین مردم انتشار پیدا کرد، آلی دفاع کردن از همی گپا و دعوت حق، این برای خود چیست؟ خون ریختاندن کار داره، شهدا کار داره، مردمایی که جان خدا فدا میکنه لیکن حق تحقق میبشه، حق جاگزین میسازه. اونو مردما به اون طور مردما ضرورت است. الله که سری کسی انعام میکنه تا کی صفتا نباشه انعام امون طور سری کسی نمیه. معلوم میشه که بنده در نشر اشاعت حق چی میکنه؟ خدا قربان میکنه، تصدیق اولی کلی محنت و زحمت سری خود میگیره. این مردم را الله متعال انعام میکنه، هر کسی انعام نمیکنه. و الصالحین است، صالح کسی را میگه که حق الله را هم و حق بندگان الله را هم تکمیل کرده باشه. یک صالح کسی را میگه که مکمل در تمام ابعاد زندگیش اثرات دستورات قرآن و حدیث نمایان است. معلوم میشه که اینمی عمل کرد اینی آدم نشأت از اینمی تعلیم پیغمبر شده، اینمی آدم نشأت از اونمو آیت قرآن کریم از اونجا پیدا شده و آثارش است. اینی طور آدم صالحین است. الله این طایفه ها را منعم علیهم کرده، یعنی الله سرشان انعام کرده. مراد از این انعام کدام انعام است؟ انعام خورد و نوش نیست، انعام زندگی دنیا نیست. اینجا مراد از انعام توفیق مزیده در راه خدمت دین و راه هدایت برای کسی دادن، اینی را انعام میگه. الله که 4 طایفه را میگه که ما سرش انعام کردیم، مراد از این انعام مادی نیست، این انعام معنوی است. انعام معنوی طور است که الله متعال این مردم توفیق نصیب کرده که در مصدر خدمت اینمی دعوت توحید الله، دین الله قرار بگیره، هدایت نصیبشان شده و بعد از او ثبات و پایداری در راه اختیار کرده. این یا مورد انعام الله متعال است. این نعمت الله به هر کس داده نمیشه، بلکه به اینمی طایفه های خصوصی که 4 قسم صفت داشته باشه. صفت نبوت داشته باشه، اگر نباشه پیغمبر هر کس شده نمیتونه، امر اختیاری نیست. اما 3 چیزی دیگه امر اختیاری است. صدیق شده میتونی، اول دفعه که حق شنیدی تصدیق کو. شهدا شهید شده میتونی، دفاع از حق بکو ولو که در آخر قیامت باشه، در آخر عمر دنیا باشه، این جماعت خود داخل میتونی. بله، و خدا در جماعت صالحین مکمل داخل میتونی. بله، پیغمبر خوش شده نمیتونی، اما راه پیغمبر را تعقیب کرده میتونی. بزرگترین راه پیغمبر دعوت است. استقامت در مقابل چی است؟ مخالفت راه های انحراف است و این موت هم میتونیم که باید بکنیم، اما مرتبه نبوت به ما حاصل نیست. از همون خاطر نکته دیگه که در این آیت برای ما و شما خیلی مهم است که الله متعال همراهی و رفاقت امی طایفه ها را گفته و حسن اولئک رفیقا. در زندگی انسانی همراهی و رفاقت امر خیلی بسیار بزرگ است در تعیین سرنوشت انسان. بسا برادرهای هستند که توسط دوست نیکیشان الله متعال وارا کشانده دعوتگر بزرگ جور شده، اما بسا مردمای خیلی نیک است که در پهلوی نعوذ بالله شخص فاسد او را کشانده نعوذ بالله به فساد. از او خاطر انسان در زندگی خود همراهی داشته باشه که همیشه ای را دعوت به سوی آخرت بکنه، به سوی تقوا بکنه. اینطوری افراد پیدا کردن بر یک انسان ضروری است. چرا انسان تنها مایوس میشه، پریشانی سرش میاد، در دورویی قرار میگیره. همیشه که انسان تایید میکنه، دل میده، شجاعت میبخشه. این قرار گرفتن یک دوست نیک و او کسی که یقینا معلومات داره در مورد دین، او طور آدم تشویق و میکنه و شجاعت میبخشه. از همون خاطر است در مسیر زندگی انسان باید رفیق داشته باشه. و چه قسم رفیقا؟ که اینی طور صفت ها داشته باشه. یقینا دعوت وظیفیش باشه، تصدیق حق میکنه،
لجوج، متعصب، نعوذ بالله متکبر، حسد کننده نباشه. بعد از او اموتر قربانیان بده در موقع در کدام فرصتی که برشان مصیبت، تکلیف، رنج میرسه استادگی بکنه و همچنان عملش نمایانگر عقیدش باشه که کدام چیزی در عقیدش است در عملش مکمل پیاده شوه و دیده شوه. اینطور مردم ها انسان خود به خود، چرا که با یک دوستی که تو زندگی میکنی اگر او بخیزه نماز خفته نمیخوانه او تو دو اتاق قصی نمیخوانی شرمنده میشی، مجبور استی تو را، باز خصوصا که تو را دعوت هم میکنه تو باید بپذیری. از او خاطر برای ازی که انسان خطا نشوه، اغوا نشوه، همراه نیک پیدا کردن ایگه خیلی ضروری است. بعد از الله میگه ذالک الفضل من الله. کدام راهی را که انسان انتخاب میکنه برای هدایت و الله نصیبش میکنه، این کمال خود انسان نیست. دمی مرحله عاجزی پس به الله میکنی، این نسبت به الله میکنی که الله سرم انعام کرده، من قابلیت یزی را نداشتم اما الله سرم انعام کرده و کفا بالله علیما. یک انسانی که عمر خدا مصرف میکنه، طاقت و توان خدا مصرف میکنه برای راه یابی و برای امیتور مردم پیدا کردن، اینطور گروه پیدا کردن، هر قدم انسان الله محاسبه میکنه، هر لحظه عمر انسان الله محاسبه میکنه. اگر کسی دیدت، اگر ندیدت، الله دیده. پس مطابق طلبی تو، مطابق محنتی تو، الله برات ارزانی کده میره و رحمت خدا. هر قدر اخلاص تو موجود است، دلسوزی تو موجود است، هر قدر که تو درد دل داری تلاش میکنی برای حصول، اگر او علم است، اگر او هدایت است، الله به مو اندازه داده رایی است. پس اصل در حقیقت زندگی سرنوشت ساز در دست خود انسان است. اگر یک انسان تلاش میکنه که من یقینا من زندگی خود پرثمر میسازم، من زندگی خود ارزش میدم، من زندگی من قیمت میبخشم، کی میشه ای؟ زمانی میشه که انسان عمر خود نادیده نگیره، مسئولیت شناس باشه، بفهمه که من شخص عادی نیستم، این لحظات عمر من بسیار بیارزش نیست، خیلی قیمت داره، اما توسط چی قیمت میشه؟ توسط چی قیمت داده میشه؟ میتونه یک انسان دعوت بکنه، مصیبت ها را متحمل شوه، دفاع از حق بکنه، در عمل به مردم نشان بده که من یک شخص خیرخواه و صالح در جامعه است. چرا؟ به خاطر که کل انسان ها تو را میبینه، حرکتی تو را، اخلاقی تو را، نشست و برخاستی تو را، عبادتی تو را، معامله تو را، مردم ارزیابی کده میره. ما یقین داریم که اگر یک تعداد از دوستای دعوتگر ما در عمل یقینا به مردم نشان بده که یا مخلص است، اما آدم مخالف لجوج و خیلی بدبختم روزی فرا میرسه که هم امی گپ تسلیم میکنه. پس از او خاطر این دعوت عملی گفته میشه. دعوت عملی توسط صلاحیت یا صالح بودن میشه که ما از در جمله صالحین خود داخل کنیم. در دیگه جای الله متعال در سوره احزاب آیه 71 میفرماید و من یطع الله و رسوله فقد فاز فوزا عظیما. کسی که اطاعت الله و رسول الله را میکنه یقینا کامیابی حاصل کرده. کامیابی عادی نه، بلکه یک کامیابی خیلی بس بزرگ است، کامیابی خیلی بزرگ. شما ببینید با مجردی که ما از مکتب اطلاعنامه میگیریم، محض نام کامیابی را میشنویم، امونجا چقدر خوش میشیم. باز امون ورق اطلاعنامه خود میگیریم، آنقدر خوش و خندان و بسیار افتخار داخل خانه میشیم، پدر و مادر میگیم که ما کامیاب شدیم. اما الله متعال میگه این کامیابی را که الله بیان میکنه که کامیابی بزرگ است. چی رقم بزرگ است الله میدانه، چی کامیابی بزرگ است. خب اما یزی موقوف به اطاعت الله و اطاعت رسول الله است. اگر اطاعت الله و رسول الله نشوه، این کامیابی بر انسان حاصل نمیشه. مخالفتش دیگه جای میفرماید سوره جن آیت 23 و من یعص الله و رسوله، کسی که نافرمانی الله و رسول الله را میکنه فان له نار جهنم، یقینا برای ازی آتش جهنم است، خالدین فیها ابدا، همیشه است در امی آتش جهنم به طریق دوام. الله متعال میگه که نافرمانی الله و رسول سبب و ذریعه دخول جهنم بلکه دائم بودن آتش جهنم است. برالا گپ است. آری کسی میخواد اطاعت الله را بکنه که دو جماعتی که الله انعام کرده دو داخل شود، یا او کسی که نعوذ بالله میخواد جهنم برش میاثر شود، اما توسط معصیت، توسط نافرمانی و سرپیچی از فرمان الله و رسول الله متعال. دیگه جای میفرماید سوره نساء 80 من یطع الرسول فقط اطاع الله، اطاعت پیغمبر الله اطاعت خود معرفی کرده. هر کس که اطاعت از پیغمبر میکنه اطاعت از الله میکنه. چرا؟
پیغمبر خو رسول یا قابل اطاعت کی گردانیده؟ الله او را مطاع گردانیده که مردم اطاعت از او را بکنه. از امو خاطر اطاعت پیغمبر به امر الله میشه. پس اطاعت پیغمبر اطاعت کیست؟ الله. چرا که به ما امر از او صورت میگیره. دیگه جای چی میفرمه؟ و ما آتاکم الرسول فخذوه و ما نهاکم عنه فانتهوا. الله اکبر. ما دین از پیغمبر میگیریم. دین کدام است؟ آن چیزی که پیغمبر براتان داده است. اگر چی آیت در مورد تقسیم غنیمت آمده، اما حکم آیت عام است. آن چیزی که پیغمبر براتان میده بگیریشه. خضوعی مانا نیست. چیزی که پیغمبر بر ما داده مال نیست که ما در دست خود بگیریم ما کم کنیم. پیغمبر بر ما تعلیمات خدا گذاشته به طریق میراث، هدایات را گذاشته به طریق میراث در تمام موارد زندگی، در کل موارد زندگی ما باید او را بگیریم. گرفته میشه مراد عملی کنیم. زمانی که عمل سرش کردیم ما گرفتیم. زمانی که عمل. ابی هریره رضی الله عنه یک روز در بازار رفت گفت الا بیایی که میراث پیامبر صلی الله علیه و سلم توزیع و تقسیم میشه. مردم است که دکان اعلام میکنه میدوه طرف چی مسجد نبوی که میراث پیامبر توزیع میشه. اونجا که آمدن دیدن که نه مال چیز نیست. گفت چی میگی؟ میراث پیامبر کجاست؟ گفت علم میراث پیامبر و اینجا توزیع میشه. بیایید یاد بگیری. میراث پیامبر است. گرفتن معنای ازیره نداره که ما دست بگیریم. معنایش عمل کردن است. اگر ما تعلیمات رسول الله صلی الله علیه وسلم در زندگی خود عملی کردیم، عمل به تعلیمات پیامبر شد و اینمی. و از آن چیزی که منع کردم منع شویم. پیغمبر از کدام جایی که تو را بر حذر داشته که اینجا قدم نزن، اینجا نزدیک نشو، اینی کارا نکو، باید بس منع شده باشی. پشت ازی نمیگردی که چرا نمیگی. پیغمبر چون از ناحیه الله متعال از جانب الله مامور است برساندن حکم، حتما از چیزی که منع میکنه او یقینا در او مصلحت بزرگ است. آیات فوق الذکر دلالت بران دارد. کلی آیات را که خواندیم که اطاعت الله جل جلاله و پیامبر صلی الله علیه و سلم بر بنده مسلمان واجب است، ضروری است. چرا؟ الله فرمان داده، الله امر کرده و الله متعال در برابر این اطاعت و فرمان برداری او را داخل فصل بزرگ دنیوی و اخروی خود می کند. چنان که انسانهای سرکش و خارج از اطاعت الله جل جلاله و پیامبر صلی الله علیه و سلم را وعده عذاب سخت و درناک داده است. اطاعت و فرمان برداری یعنی عملی نمودن اوامر و اجتناب نمودن از منهیات و این معنای دین و حقیقت آن است. دین حقیقتش چیست؟ اوامر الله را بجا کردن، از نواهیش اجتناب کردن. یا به عبارت دیگر پرستش الله متعال با چی میشه که تو الله را میپرستی؟ با عملی نمودن اوامر و دوری جستن از نواهی او تعالی میشه. یک آدم میگه من الله را میپرستم. چی رقم میپرستی؟ پرستیدن ایسته که امر الله را بجا کنی، از آن چیزی که الله منع کرده تو منع شوی. الله متعال دین را برای ما آسان گردانیده است و هیچ دشواری و سختی را در آن نگذاشته و ما را با تکالیف سنگین و دشوار مکلف نساخته است. زمانی که ما توان استاده شدن در نماز نداریم، الله متعال میگه بشینی. اگر نشستن هم نداریم خواب میکنیم به پهلو، به اشاره نماز خدا میخوانیم. زمانی که قدرت به آب استعمال آب نداریم، تیمم برای ما مقرر کرد. ما به هیچ حکمی الله متعال تو نیست کسی بگه که از توان چیست طاقت ما بالاتر است. لا یکلف الله نفسا الا وسعها. دین مکمل آسان است. الله متعال میفرماید خود چقدر انسان چقدر فاتقوا الله ما استطعتم. سوره تغابن آیه 16. از الله بترسی به اندازه که توان داره. الله تو را مکلف نمیکنه که از توان بالا تو مکلف باشی. نه به هم اندازه که تو توان داری از الله بترس. ترس از الله چی مفهوم داره؟ در جای دیده نشوی که الله سرت غضب کنه. ترس از الله چی مفهوم داره؟ چیزی را که الله فرمان داده او را در وقت و وادیش بجا کردن. در دیگه جایونه میفرماید لا یکلف، سوره بقره آیه 286 لا یکلف الله نفسا الا وسعها. مکلف نمیسازه الله یک نفسی را مگر به اندازه توانش. دیگه جای میفرماید و ما جعل علیکم فی الدین من حرج، سوره حج آیه 78 نگردانید الله متعال بالای شما در دین چیزی تکلیف مشقت که سبب تکلیف شما شود. و در حدیثی که ابی هریره رضی الله عنه روایت نموده پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرماید ان الدین یسر، یقین الدین چی است؟ آسانی است. ولا یشاد الدین احد،
و هیچ کسی هم سختگیری نکرده در دین الا غلبه، مگر دین سرش غالب شده. نمیتونی در دین بری آن چیزی را عمل بکو که پیغمبر برات گفته، زیاد سختی را سر خود نبیار. چرا؟ به خاطر که نمیتونی که در سر برسانی. بنده عاجز استی، روزی فرا برات میرسه. یک آدم میگه من قطعا در مسافری سنت خدا میخوانم، 2 رکعت 4 رکعت میخوانم. نمیتونه یک انسان، روزی فرا میرسه که همین قدر توانم نداری. از او خاطر معنای بندگی تنهایی نیست که آدم کارهای سخت بکنه. معنای بندگی ای است که آن چیزی را پیغمبر پسند کرده، پیغمبر بیان کرده، او را آدم چی کنه؟ عملی بسازه. امر کرده امور بسازه. اگر آسان است، اگر عجیب است، در سفر نفل جایز بخوان، اما سنت پیغمبر ترک کرده. ولی زمانی که یک دفعه در سفر بروی، برات واضح میشه که چی سهولت های بزرگی برای یک چی است. بگه یک مرد مسافر است. اوجا باز درک میکنی حقیقت آسانی را. اینجا در اینجا همچنان از ابی هریره رضی الله عنه روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماد اذا نهیتکم عن شیء فاجتنبوه. زمانی که من شما را از کدام چیزی منع میکنم شما اجتناب کنید، دوری را بجویید. و اذا امرتکم بامر، وقتی که یک کاری را براتون فرمان میدم فاتوا منه، بیا آمدن کنید به او کار، لیکن ما استطعتم، به اندازه چی؟ توانتان. آیتا و احادیث دلیل بالای ازی شد که ما انسان ها مکلف به دین هستیم و دین عبارت از انجام دادن اوامر الله، به سر رساندن اوامر الله و خود نگاه کردن از نواهی الله و رسول الله است. یعنی چیزی را که الله و رسولش امر کرده بجا بیاریم و از چیزی که الله و رسولش منع کرده ما منع شویم. اینی حقیقت دین است و اوامر الله و نواهی الله سر ما واجب، ضروری، حتمی است. اگر کسی خود مؤمن میگیره اهمیت میده به امر الله، اگر کسی خود مؤمن میگیره اهمیت میده به آن چیزی که الله منع کرده، اگر فایده یا ثمرش میدونی یا نمیدونی به این مربوط نیست، بلکه امی مطلقی فرمان برداری حکم الله اینمی خودش نام بندگی است. از همون خاطر در مورد احکام یک تعداد مردم که فلسفیش پرسان میکنه که چرا چی فلسفه داره که ما فلان چیز میخوانیم؟ هیچ. اینی فلسفه داره که امر الله شده، من امر الله را بجا میکنم، دیگه گپ پشتش نمیگردم. اینی گپ است الله سرم امر کردم فقط امر الله را بجا میکنم. اینی فلسفه و حکمتش است. کفایت میکنه برای یک انسان مؤمن که باید اینمی قسم تابعداری اینمی چی حکم الله متعال باشه. الله متعال ما شما را توفیق نصیب بکنه که درسای دیگر هم ان شاء الله همین قسم مسلسل پیش برده بتانیم و ما بتانیم که یقینا اطاعت الله و رسول الله را لازمه زندگی خود قرار بدیم. و صلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. د دنیا د عشق د جال زړه تر درومي، د دنیا د عشق د جال زړه تر درومي. زکه غواړم وصال د مدینه، زکه غواړم وصال د مدینه، لا قبول من د سوال د مدینه، لا قبول من د سوال د مدینه. منتظر یم هر کال د مدینه، منتظر یم هر کال د مدینه، لا قبول من د سوال د مدینه، لا قبول من د سوال د مدینه. مدنی په دنیا نشته چې بلال شم، مدنی په دنیا نشته چې بلال شم، مدنی په دنیا نشته چې بلال شم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
لا قبول من دی سوال د مدینه لا قبول من دی سوال د مدینه منتظر یم هر کال د مدینه منتظر یم هر کال د مدینه لا قبول من دی سوال د مدینه لا قبول من دی سوال د مدینه د دنیا دو بحث داریم. اول بحث ما در مورد تعریف بدعت است، چون در روی در کتاب ما و شما خواندیم. دوم بحث ما تقسیمات بدعت است. تعریف بدعت، بهترین تعریف خود رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث کرده که عایشه رضی الله عنها نقل میکنه که پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرموده من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه ما لیس منه فهو رد. کلمه من عام است، هر کس را شامل می شود. امی احداث یا چیزی را که کسی جدید پیدا میکنه، هر کسی باشه، ملا صاحب باشه، پیر صاحب باشه، ولی باشه و آقا باشه، آخونزاده باشه، هر کسی که باشه که احداث میکنه، احداث میگه جدید پیدا میکند، جدید پیدا میکند. خود هر کجا پیدا کردن جدید مطلقا نارواست. این برقایی که ما در روشنیش نشسته هستیم، این چوکی ها، این فرش، این امکاناتی که داریم، این قلم، این تخته، این کلش نارواست؟ نه، در دین ما مراد از امر دین ما، دین ما. اگر در دین ما کسی یک چیزی را پیدا میکنه، کدام دین؟ هازا، که همین است، یعنی آنقدر واضح گشته که توسط اسم اشاره به آن چی میشه؟ اشاره میشه. اسم اشاره میشه به چیزی که اینطور محسوس باشه، یک چیزی که خیلی معلوم و هویدا و آشکارا باشه، همیشه بر ازو اشاره میشه توسط کی؟ هازا. کی؟ هازا. معلوم شد که دین در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم مکمل مشخص شده بود، برجسته شده بود، آشکارا شده بود. چی را پیدا کرد؟ کسی که پیدا کرد در دین ما که اینی دین است، چی را پیدا کرد؟ ما لیس منه، آن چیزی را که لیس نیست، چیستا از منه، از دین ما. پیدا کرد چیزی را که نیست از دین ما، یعنی دلیل برایش از قرآن و سنت موجود نیست. پس او چی است؟ فهو، همین چیز جدید چی است؟ رد، مردود است، یعنی قابل قبول نزد الله جل جلاله نیست. خب اینجا در تعریف بدعت ما بدعت عالی میشناسیم. احداث هر کسی کرده باشه، جدید پیدا کرده باشه، سابقه نداشته باشه، و در دین ما، در دین ما، در دین ما
کدام دین که نمیسته؟ در دین ما که نمیسته. تعریف بدعت ما ای آلی دیگه هم تشریح میکنم براتان. تقسیم بدعت ما باقی مانده. در بدعت چند تقسیمات میکنیم، از تعریف برای ما تقسیم پیدا میشه. خود یمی تعریف تقسیم برای ما پیدا میکنه. علما برای بدعت تعریفا کرده، اما این تعریفی است که خود رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید. مالی میفهمیم هر کسی که باشه که پیدا کنه در دین ما، داخل دین ما، یک چیزی را، یک پرزه را در دین ما اضافه کنه. دین ما کامل است. آیت قرآن شاهد است. الیوم اکملت لکم دینکم. از کلمه هازا معلوم میشه که دین کامل است. آنقدر واضح نمایان است که حتی برش اشاره میشه. محدود است، مشخص است، در سرحد رسیده که آلی برش به انگشت اشاره میشه. چی را پیدا کرد؟ ما آن چیزی را، آن چیز عام است، اصل شی یا کیفیت شی یا زمانی خاص یا مکانی خاص یا جنسی خاص، این گپا را پیدا کرده برش که در دین برش دلیل نیست. لیس منه، که از دین نیست، دلیلی وجود نداره از قرآن و حدیث در موردش. این همی چیز بدعت است و این رد است. بدعت مردود است، قابل قبول نیست، اگرچه در ظاهر بسیار زیبا و جلوه‌دار باشه. سه تقسیمات ما اینجا در بدعت میکنیم. تقسیم اول، تقسیم دوم، تقسیم سوم. تقسیم اول، بدعت دو قسم است. اول لغوی، دو شرعی. از کجا گرفتیم دلیل؟ دو قسم است. دلیل چی است؟ فی امرناست. این دلیل فی امرناست. لغوی کدام بدعت میگه؟ هر چیزی نو پیدا، چی در دین باشد بگوی، چی در غیر دین، کلی چیزه در بر بگیره. این چی در غیر دین. شرعی، چیزی نو پیدا در داخل چی بگوی دین. حکم بدعت لغوی چیست؟ حکم آن چیست؟ خوب آن خوب و بد آن بد است. بدعت لغوی هر چیزی نو پیدا بد نیست، اگر او فایده‌مند باشه، منفعت داشته باشه. خوب گروپ چیست؟ بگه خوب است. خوب است؟ بله. خب قلم چیست؟ خوب است. اما عکسی که توسط کامera کشیده میشه، او هم زن باشه، او هم برهنه باشه، این چی است؟ بد است. بد است. خوبش خوب است، بدش بد است. بدعت در دین مطلقاً بد است. اینه شرعی چیزی نو پیدا در دین را گویند، حکمش چی است؟ مطلقاً چی است؟ بگوی نادرست است. دلیل داریم؟ کل بدعت ضلالتون. کی میفرماید؟ پیغمبر علیه السلام. چی میگه؟ کل بدعت ضلالتون. هر بدعت گمراهی است. یک بدعت هم از پیش استثناء نکرده. پس اینجا تقسیم از بین رفت. کسی که میگه که بدعت در دین دو تقسیم قبول داره، یکیش حسن است یکیش غلط است. چرا اگر کسی تقسیم قائل شود، نقض قول کی را میکنه؟ رسول الله را. معارضه و مقابله با قول کی میکنه؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه هر بدعت گمراهی است و تو میگی نه بعضیش چیست؟ گمراهی نیست. فتوای پیغمبر قابل قبولی است از مردم یا از ملا،
ولو که اون ملا به درجه بالا باشه، خیلی مقام عالی داشته باشه، مشهور باشه، تصنیفات داشته باشه، اما در این مورد در مقابل فتوای پیغمبر هیچ فتوای دیگه قابل قبول نیست. یک تقسیم دوم اینجا علامه میگذارم، این طرف میگیرم، شما بس جای داری اموجا بگیری. اینه علامه ماندم شه. علامه تقسیم دوم. بدعت دو قسم است. اینجا دو قسم است. کدام؟ اول بدعت فی الدین، او دوم بدعت للدین. این ناروا، این چی است؟ روا. نامی ازی یک نام دیگه هم داره. این را بدعت در مقاصد میگه. این را چی میگه؟ بدعت در وسائل. فرق داره. قلم بدعت است، لیکن کدام بدعت است؟ مقصد است یا وسیله است؟ وسیله است. من در درس آمدم، در موتر آمدم، رسول الله صلی الله علیه و آله در موتر نرفته بود. رفته بود؟ در زمانش موتر در سر موجود نبود. خب پیغمبر علیه السلام اینطور تخته بود؟ اینطور مارکر بود؟ تشریح را برای صحابه کرام امی رقم کرده بود؟ نکرده بود. این خب بدعت است، نارواست؟ نه، این دین است. ما و شما مقصد دین است، یعنی که تخته و قلم و گپاست، این وسایل است. خب آلی اگر کسی بر ما بگوید این آلی بدعت للدین، این ناروا، این روا، مثالش بگو. مثال از او که بدعت در دین است مثل چی واره؟ بگوی. آفرین. تجلیل چیست؟ میلاد. اینه مثال از این را بگوی. لاسپیکر. صحیح شد؟ جزاک الله. خب تقسیم وقتی که را اینالی وای مدرسه هم بدعت است، کتاب تصنیف که چاپ کرده هم بدعت است، این وسیله است. میراب بدعت لدین است. در زمان پیغمبر میراب نبود، در زمان ابوبکر رضی میراب نبود، در زمان عمر رضی میراب نبود، عثمان رضی الله میراب نبود. پس در زمان عبدالملک ابن مروان میراب گذاشته شده. اگر کسی این عقیده را داشته باشه که مسجد به میراب صحیح نیست و این جز مسجد است و بدون از این نماز نمیشه، این بدعت فی الدین جور میشه. چی جور میشه؟ باز در وقت میراب چی میشه؟ بدعت میشه در دین. اگر ما بگیم که نه، میراب به خاطر معلوم کردن قبله، میراب به خاطر از اینکه مردم گنجایش زیاده پیدا کنه، میراب به خاطر از اینکه وسط صف معلوم کنه، چند مصلحت پیدا کرد؟ 3 مصلحت. حالا هیچ پروا نداره. چرا؟ وسیله شد. چی شد؟ مقصد نشد. سوم تقسیم اینجا میگیرم. اینه یام دو قسم است. اول بدعت حقیقی، دوم بدعت اضافی. بدعت حقیقی او را میگه آن که اصلش موجود نباشد، اضافی که اصلش موجود باشد. اینه خود دیگه چیزا را تو اضافه کرده. مثال از این را بگوی. اینه مثال از این را کی گفته میتونه؟ میلاد اصلش نبود، مردم پیدا کرده. بدعت اضافی که اصلش موجود است لیکن کیفیتش، جایش، وقتش تو چی کردی؟ از جان خود تعیین کردی، شریعت تعیین نکرده، تعیین کردی. مثل دعا بعد از چی؟ بعد از نمازها به هیئتی کی؟ اجتماعی. یا چی است؟ خیرات های روزهای خاص. صحیح است؟
اینا کلگیش شامل میشه. جمعه 40 سال پورگی کلگی شامل میشه. 3 قسم تقسیم ده بدعت کردیم، فکرتان باشه. بدعت اول تقسیمش 2 قسم است، لغوی شرعی. بدعت لغوی مطلقا ناروا نیست، خوبش خوب است، بعدش بد است. صحیح است؟ بدعت شرعی او را میگه که در دین است. در کجاست؟ یک چیز در دین او مطلقا ناروا است. دلیل پیغمبر علیه السلام میگه کل بدعت ضلاله، هر بدعت گمراهی است. دو احکامش هم گفتیم که بدعت فی الدین قطعا ناروا است. دوم تقسیم 2 قسم است، یکی بدعت فی الدین است، از حدیث معلوم شده، و یکی تقسیم چیست؟ بدعت للدین است. بدعت فی الدین ناروا است، بدعت للدین رواست، این وسیله است، یا بدعت به مقاصد یا بدعت در چی؟ وسایل. خب سوم تقسیم بدعت 2 قسم است، حقیقی که هیچ اصلش موجود نداره، تو پیدا کرده، و یکی هم چی است؟ اضافی، اصل موجود است. دعا موجود است، دعا مشروع است، اما تو خاص کرده در پشت کی؟ نمازا. خصوصا که توسط از او دیگه سنت هم از بین قطعش میبری. مقتدی تابع امام میباشه، در دعا کردن امام تابع کیست؟ مقتدی. چرا؟ من امام هستم، دلم میخواه در خانه خود برم، سنت نظر به سنت پیامبر علیه السلام که سنت در خانه میخوان، من میرم سنت در خانه میخوانم، و اینطور کم نمیخوانم، دراز میخوانم، خب سجده دراز، خب رکوع دراز، هم مگپار دراز میخوانم. اما اینجا امام تابع کیست؟ مقتدی. خانم رفته نمیتونه و زود باید بخوانه. صحیح شد؟ سنت های پیامبر توسطش از بین رفته، مقتدی حتی تسبیحات یاد نداره که سبحان الله چیست، چند دفعه خوانده میشه، الحمدلله چیست. اگر کسی دین بدانه، خود شما باور به الله بکنه، یک دفعه این گپا را شما بفهمی، یقین به الله بکنی، این ملت بیچاره در بدر است، کل عمر از فضیلت ها محروم، از سنت های پیغمبر محروم، از طریقی رسول الله محروم. فقط چیزی که مولا صاحب برام جور کرده، او را دین، او را موجب ثواب برام معرفی کرده، طریقی رسول الله صلی الله علیه و سلم هیچ دیده نمیشه، هیچ دیده نمیشه. خب تاسف است. اما مولوی صاحب قطتان زنگ میزنه، وی در اتاق که تو نشسته بدعت است. جناب محترم، تو تعالی را فرق نمیتاری بدعت لغوی و بدعت شرعی را. باز بعد از او برای ما تقسیمات قائل میشی. تو میگی که خب بدعت شرعی 2 تقسیم داره، او برات میگه بله بدعت شرعی 2 تقسیم داره، هم حسنه است هم سیئه. ما گفتم خیلی خوب، تو میگی این سخنی توست، خو رسول الله صلی الله علیه و سلم گفته کل بدعت ضلاله. ما سخن تو را قبول ندارم، رسول الله را قبول دارم. نه فلانی عالم گرفته، فلانی عالم، بگو که همین نوری چشمم گرفته باشه در مقابل پیغمبر گپیشه، قبول ندارم. این باید آدم بدانه. تقسیم بدعت و تعریف بدعت در حدیث است. از این که انیالی بدعت اضافی توسط چند چیز بدعت جور میشه، مخالفت طریقی رسول الله در چند چیز میشه؟ در 6 چیز. ایره علایده براتون عالی نوشته میکنم. ایره خب دقیق یاد بگیری، باز انشالله بند نمیمانه. هر کس که در مقابلتان سوال میکنه جواب داده میتونه، خلاص. و یک شب بدعت بودنش دیستی ثابت میتونی، ای دیگه تال نمیدی، خلاص. چرا بدعت برش میگی؟ پیغمبر گفته من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد. در دین هر کس در دین یک پرزر اضافه میکنه، موجب ثواب میدانه. 12 ربیع الاول، ماه ربیع الاول خاص میکنه برای تجلیل میلاد. چیزی نو پیداست. چرا؟ سند نداریم، از قرآن حدیث برش سند نداریم. پیغمبر تجلیل کردن؟ نه. صحابه کردن؟ نه. تابعین کردن؟ نه. تابعین کردن؟ نه. از کجا آمده؟ موافقت یک عمل با عمل رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی تحقق پیدا می نماید که در 6 چیز مخالف نباشد. مخالف نباشد. درست است؟ اول
در جنس. 2 در مقدار. 3 در سبب. 4 در زمان. 5 در مکان. 6 در کیفیت. این بسیار ضرور است، این نکته ها را باید یاد داشته باشه. در جنس، جنس باید مشروع باشه، یعنی جنس باید در شریعت مشروع باشد. پس اگر کسی اسب را با آنکه حیوان حلال است، حلال است، قربانی نماید، قبول نیست. چرا قبول نیست؟ زیرا در شریعت این جنس بگو قربانی نشده است. یک آدم است، قیمت هم زیاد داره، میگه من به جای بوز و گوسفند چی میکنم؟ اسب قربانی میکنم. میشه؟ میشه؟ نمیشه. در مقدار زیاده کردن بگویر رکعت کی؟ نماز. مثلا نماز صبح را چند؟ 4 رکعت خواندن، 4 رکعت فرض خواندن. موافقت است یا مخالفت؟ در سبب، شریعت سبب تعیین کرده باشه که به خاطر اینی گپ اینی کار میکنی. یک شخصی برای داخل شدن خانه 2 رکعت تحیه میخواند، درست است یا نادرست؟ نادرست است، زیرا این را خود 4 رکعت خواندن صحیح کو. زیاده کردن رکعت نماز مثل نماز صبح را 4 رکعت فرض خواندن درست نیست. چرا درست نیست؟ زیرا شریعت 2 رکعت را مقرر نموده است. اینجا نادرست است. چرا نادرست است؟ زیرا شریعت دخول خانه را سبب تحیه بگوی نگردانیده است. وضو کردن سبب تحیه گردانیده نی؟ 2 رکعت تحیت الوضو میخونی. داخل شدن مسجد چی کرده؟ 2 رکعت تحیت المسجد خوانده میتونی. یک آدم میگه نه، هر دفعه که من در خانه میرم 2 رکعت تحیه میخوانم. چی شد؟ خودی نماز بدعت نیست، نماز بدعت است نه، لیکن ای چی کرد؟ سبب از جان خود برش خاص کرد. در زمان اگر کسی در عرفات صحیح است شب 7 ذوالحجه مکمل شب را ایستاده بگذراند درست نیست، زیرا زمان وقوف عرفات کیست؟ 9 چی است؟ 9 ذوالحجه است. چرا که در زمان مخالفت کرده، در مکان مخالفت. یا یک قربانی را یک آدم میگه روز عید است، قبل از اینکه من در عیدگاه میرم همینجا تا که پس میم زنا و اخ دل جگرش چی شده سرخ کرده باشه قربانی بکنه، درست است؟ شریعت مقرر بعد از چی کرده؟ بعد از نماز عید. در مکان یک شخصی
در مزدلفه وقوف می نماید. می نماید با موجود بودن تاریخ نهم. درست است وقوفش؟ چرا؟ به خاطری که مکانش کجاست؟ عرفات است. در کیفیت این دیگه خیلی عام است. یک شخصی سجده را قبل از چی میکنه؟ قبل از رکوع می نماید. نماز او درست نیست. چرا؟ زیرا مکان چی کیفیتی؟ کیفیتی نماز را چی کرده؟ تغییر داده است. در این 6 چیز یک چیز اگر کسی از جان خود تعیین کرد در یک عبادت، این عبادت چی میگرده؟ بد؟ یا از جان خود جنس مقرر کرد، یا از جان خود مقداره، یا از جان خود سببه، یا از جان خود زمانه، یا از جان خود مکانه، یا از جای خود کیفیته. اگر دعا بعد از نماز میشه چند وجوه در او جمعه؟ چند وجوه؟ و بگوی چند وجه در اوجه است؟ زمانش خاص کرد که بعد از کیست؟ نماز. کیفیتش خاص کرده که امام هم دسته بالا کنه، مقتدیان بالا کنه. دو چیز شد یا نه؟ او مکانش هم خاص کرده. امام باید دمو اگر دعا میکنه با مردم بعد دست کجا باشه؟ در میراب باشه. کیفیتش هم همونطور که مقتدیان دسته باید بالا بکنه. باز چند کیفیته؟ چه قسم کیفیته؟ 3 دعا، دعای بیمارا، دعای فلانیا، همینطور است نیست؟ خب صدقه است اصلش. صدقه جایز است، الله امر کرده، ترغیب داده، آیات آمده، حدیث آمده. اما ما وقتی خاص میکنیم حلوای شام، نمازی حول، باید حلوا پخته کنی، طعام شام خاص میکنیم. دنیا پیشرفته شده، حالی وقتی گوشت و پلو است تالی را همو حلوا. باز کی وقتی شام خاص کرده، شام جای شام خاص کرده، نمازخانه در مسجد میبره. به خاطر چی میبره؟ که مردم 2 رکعت نماز بری مرده بخوان. او را نمازی چی میگفتن؟ نماز حول میگفتن. این را بدعت ها میگن. فهمیدی؟ اینه یک چیز سبب شریعت سبب مقرر نکده. بله، خوشحالی شریعت آمدن روز نوروز سبب خوشحالی مقرر نکرده. او تو چی میکنی؟ ایره سبب خوشحالی میدونی. مثل که عید قربان و عید فطر سبب خوشحالی میگیری، اینمی عید مجوسی ها را هم سبب خوشحالی معرفی میکنی. در نامزاد توفه، مایی، جلبی، افمیوه، کلی گپا را تعیین کرده رایستی. بازم بگه یکی از جنابا زنگ زده بود دفاع از نوروز میکرد. مرا میگفت نوروز خو حرام نیست، نوروز خو ناروا نیست. کدام حدیث است؟ کدام آیت است؟ تقریبا نیم ساعت قدمه در تلفن گپ زده. من گفتم خیلی خوب است، بیادرکم ما سیدیای مرا بشنو، در نوروز گپ زدیم 3-4 جمعه. باز بعد از او که بحث میکردی بیا، گفت نه تو بیا اینجا در باقی بالا در کانتیننتال هتل. من گفتم مولای هتلی من نیستم، کانتیننتالی نیستم، من مولای مدرسه و مسجد هستم. باز اونجا بیا در مدرسه و مسجد هر دوی ما بحث میکنیم. میگم وی خوی ایدی زردشتی هست، از مجوس هم نیسته، او زرتشت پیغمبر بود. انا لله و انا الیه راجعون. الله رحم بکنه. اینطور مخلوق است فعلا، این میال فعلا. خودم عالم. جنبندی درسی ما و شما تعریف بدعت کردیم و بهترین تعریف توسط حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم شده بود. بعد از تحقیق یا تشریح تعریف بدعت برای ما تقسیمات در بدعت پیدا شد.
که بدعت دو قسم شد، یکی بدعت شرعی شد یکی لغوی. این تقسیم اول بود. دوم تقسیم بدعت فی الدین و بدعت للدین، یا به تعبیر دیگه بدعت در مقاصد و بدعت در وسایل. بدعت در مقاصد ناروا، بدعت در وسایل رواست. و سوم تقسیم بدعت بدعت حقیقی و اضافی. حقیقی همون بدعت گفتیم که از اصل وجود نداره، تو جدید یک چیز پیدا میکنی مثل میلاد واره. و اضافی او را میگه که اصلش موجود است اما تو تخصیصات برش قائل میشی، کیفیتشه یا چیست، زمانشه یا مکانشه، ای گپایشه. باز به خاطر از اینکه ای گپ ما باید درک بکنیم که موافقت شریعت وقتی که ما هر عمل ما موافق شریعت باشه، یعنی موافق پیغمبر، عمل پیغمبر صلی الله علیه و سلم باشه، باید مراعات 6 چیز شوه. در 6 چیز مخالفت از اون نشوه. نه در جنس مخالفت شوه، نه در مقدار، نه در سبب، نه در زمان، نه در مکان، نه در کیفیت. اگر در یکی از یا مخالفت بیا با وصفی که 5 چیز دیگهش تکمیل است، یک جزش چی است؟ کمبوتی داره، او چیز موافقتش با امر عمل پیغمبر آمدن نمیتونه، چی میشه؟ مخالف. و مخالف قابل قبول الله متعال نیست. این نکته را باید شما دقیق بفهمید. در کتاب معالم الدین که بدعت بر ما اونجا بیان کرد، اونجا تقسیم دیگه بود. او به اعتبار ازی بود که ثمره بدعت چیست. اگر یک کسی مبتدی شوه او تقسیم 4 میشه علیحده، که یک کسی اگر مرتکب بدعت شوه او تقسیم به اعتبار ارتکاب بدعت بود. ارتکاب بدعت، ارتکاب بدعت مبتدی میگه. مبتدی چند قسم است؟ نه، 2 قسم. یکی که خارج از دایره کیست؟ اسلام است، که را بدعتی چی میگه؟ مکفره. و دیگه که خارج از دایره اسلام نیست بلکه فسق است. چی است؟ این او تقسیم که در کتاب ما شما خواندیم. یک کسی که مرتکب بدعت میشه، عمل بدعت انجام میده، او چه رقم میباشه؟ یا بدعتی را انجام داده که او را بالکل در کفر رسانده، خارج از اسلام ساخته، یا بدعتی را در کار مرتکب شده که او را فاسق ساخته، او بدعتش فسق بوده. در کتاب او تقسیم ما شما خواندیم، یعنی تقسیم دیگه بود. و این را به خاطر نوت براتان دادم که در کتابچه‌تان باشه، این به دردتان میخوره. یک روز خلاص وقتی جربه حس میکنیم، مولا اول اعتراض که سرتان میکنه کلاهت بدعت است، واسکتت بدعت است، باز برای تقسیمش شروع میکنه که حسنه است سیئه است. اینی گپا را براتان میگه، شما جواب بگو. یک دفعه بیشی که ما بدعت برای تشریح کنم، بعد از او گپیش معلوم میشه. و این درس از پیشتان باز ان شاء الله پرسانم میکنم. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک. د دنیا د عشق د جال زړه تر درومي، د دنیا د عشق د جال زړه تر درومي. زکه غواړم وصال د مدینه، زکه غواړم وصال د مدینه، لا قبول من د سوال د مدینه، قبول من د سوال د مدینه. منتظر یم هر کال د مدینه، منتظر یم هر کال د مدینه، لا قبول من د سوال د مدینه، لا قبول من د سوال د مدینه. مدنی په دنیا نشته چې بلال شم، مدنی په دنیا نشته چې بلال شم، مدنی په دنیا نشته چې بلال شم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. أرمغان محمد حسن حسان محمد
لقد أعجب العلم عظيم شان محمد أرمغان محمد حسن حسان محمد لقد أعجب العلم عظيم شان محمد نورانیت د دنیا توری تیاری کړلی رڼا درس جهان پوزلی دوشو لازمینا ترسما اثرهای کسرا قیصر دم بدم شد منهدم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله. اما بعد، بسم الله الرحمن الرحیم. بدعت دو قسم است. از مفهوم و مقصد محمد رسول الله ای گرفته شد که راه و روش بندگی الله متعال و عبادت الله متعال پیغمبر صلی الله علیه و سلم برای ما بیان بکنه. لازمه عقیده کردن به رسالت پیغمبر علیه السلام است که وقتی ما اقرار کردیم که بله پیغمبر رسول الله است و ما به دل خود تصدیق کردیم، هر عمل ما باید به طریقه و روش رسول الله صلی الله علیه و سلم باشه. و حدیث پیش تیر کردیم که من عمل عملا لیس علیه امرنا فهو رد. هر کسی که یک عمل ولو که خیلی نیک معلوم میشه، در ظاهر خوب معلوم میشه، اگر کسی انجام میده اما به طریقه و روش پیغمبر صلی الله علیه و سلم نباشه، او مردود است. الله متعال او را قبول نمیکنه. پس برای قبولیت عمل دو چیز ضروری بود که او در حقیقت مفهوم مقصد لا اله الا الله محمد رسول الله است. یکی خاص کردن عمل برای الله متعال که مقتضای لا اله الا الله است. کسی که باور داره که غیر از الله دیگه کس لایق عبادت نیست، پس هر عبادت باید مخصوص الله متعال باشه، لحاظ هیچ کسی را دیگه انجام عمل نداشته باشه. دوم، لازمه محمد رسول الله ای بود صلی الله علیه و سلم که می عمل به نقشه و طریقه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم باشه. اگر یک عمل کسی انجام میده به نظر خودش خیلی خوب معلوم میشه اما اون نقشه را پیغمبر نداده باشه، به نزد الله مردود است. و این را بر ما واضح کرد، در کتاب پیش خواندیم که پیغمبر صلی الله علیه و سلم در هر جمعه این کلمات تکراری میگفت که و ایاکم و محدثات الامور، خدا نگاه کنی از چیزایی که جدید پیدا میشه، فإن کل محدثه بدعه و کل بدعه ضلاله. چرا هر چیز جدید ای بدعت است و هر بدعت گمراهی است. از همون خاطر ضرورت ایجاب کرد که ما بدعت بشناسیم. اما بدعت شناختن موقوف بالای تقسیمش است که بدعت دو قسم است. بدعت خو ما ان شاء الله در تخته شرح میدیم، تقسیم میکنیم، تقسیماتی که در بدعت میشه و بدعت چی را میگه. چرا از حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم مفهوم یا تعریف بدعت هم نمایان میشه که باز بعد از او بشناسیم که بدعت چی را میگه. در دین بدعت بد است. هر بدعت یعنی هر چیزی نوی که مطلقاً باشه بد نیست. اسباب و وسایل زندگی که سبب راحت ما و شما شده، گروپ و برق و ایمیز و کتاب، کل شی بدعت نیست. مذموم یا بد بدعت چیست؟ شرعی است که تقسیم میکنیم انشالله ذهن نشین شود به خاطری که شما این نکته ها را بدانید. در اینجا در کتاب علی مؤلف رحمه الله بدعت بر ما دو قسم تقسیم میکنه. یکی بدعت مکفره است، یعنی او بدعتی که انسان به کفر نزدیک میسازه، از دایره اسلام میکشه. و یکی بدعت مفسقه است، یعنی آدم در فسق میرسانه، آدم از دایره اسلام نمیکشه. هر دو بدعت مذموم است، اما بدعت اول که او آدم در کفر میرسانه او سختترین بدعت است، چرا که انسان اسلام از دست میده. از همون خاطر وقتی در بدعت اینطور بدعت های پیدا میشه که انسان در کفر میرسانه، اجتناب از بدعت امر خیلی ضروری است و باید هر مسلمان درک بکنه که اینی چیز بدعت است، به خاطری که خودداری بکنه. اگر نکنن نشوه که نعوذ بالله در سر حد برسه بدعتش که را مکمل از دین چی کرده باشه، بیرون کرده باشه. بدعتی که مسلمان را کافر و از دایره اسلام خارج میسازد یک قسم بدعت است. دوم، بدعتی که مسلمان را فاسق میسازد. علی هر کدام مؤلف رحمه الله برای ما تشریح میکنه. بدعت هایی که مسلمان را کافر و از دایره اسلام خارج میسازد آن است که وی مرتکب یکی از نواقض اسلام شود.
چیزی که اسلام از میده میسازه، چیزی که اسلام از بین میبره، یکی از این امور مرتکب شوه، اینی را بدعت چی میگه؟ بگه مکفره یا بدعتی که انسان کافر میسازه. آلی نواقض اسلام اینجا تشریح نمیکنه. چرا؟ بحث آخری کتاب ما شما مکمل در مورد چی است؟ نواقض اسلام است. مانند انجام دادن عبادت برای غیر الله جل جلاله. یک انسان میخیزه عبادت به غیر الله انجام میده. مثلا یک آدم نماز به غیر الله میخوانه، روزه را برای غیر الله میخوانه، نعوذ بالله ذبح به نام غیر الله میکنه. یک عبادت است. دعا را از غیر الله میخواه، یک عبادت است. هر عبادتی که بغیر الله شوه و انسان از دایره اسلام چی میکنه؟ میکشه. این شرک اکبر هم گفته میتونیم. یا انکار و تکذیب پروردگار. یک انسان میگه نه الله نیست، نعوذ بالله، یا الله هست خو یک و یگانه نیست، یا الله هست خو صفات نداره، یا الله کدام صفتی که در قرآن برش ثابت است در حدیثی صحیح آمده از او انکار میکنه، از خود الله یا صفتش. این انکار میگه. و همچنین تکذیب چی میگه؟ الله که کدام سخن نگفته، کلام بر ما بیان کرده، مثلا عذاب بیان میکنه. الله میگه که جهنم اینی قسم آتش است و اینی قسم عذاب داره و تو میگی نه. قرآن گفته که شما پس زنده میشی، تو میگی نه. این تکذیب میگه. یعنی کدام امری را، کلامی را که الله گفته، حکمی را که الله بیان کرده، تو را دروغ بشماری، یا از جمله نواقض چی است؟ اسلام است. یا پیامبرش و غیره. یا است که انکار از پیغمبر بکنه یا تکذیب پیغمبر بکنه. انکاری را میگه ما سر رسالت و پیغمبری تو را قبول ندارم، نعوذ بالله. یا چی است؟ بدعتی است که انسان چی میکنه؟ در کفر داخل میکنه، از اسلام میکشه. یا تکذیب میکنه، پیغمبر خبر داده که اینی امر شده نیست و تو میگی نه این دروغ است، نعوذ بالله. اینی را تکذیب میگه. و غیره نواقض اسلام هر کدامش که باشه. شخصی که مرتکب چنین اعمال میگردد مرتد شده و از دین اسلام خارج میگردد. به طور مثال ادعای برخی از فرقه های منسوب به اسلام که میگویند قرآن کریم ناقص یا تحریف شده است. آلی اگر یک جماعت پیدا شود، هر کسی که باشه، به هر نامی که باشه، و این عقیده را داشته باشه که قرآن کریم ناقص است، نعوذ بالله، یک تمام ضروریات مسلمان ها یا انسان ها یا بندگان الله در این گفته نشده، پوره نشده، این قرآن ناقص است، این کافر است. چرا کافر است؟ به خاطری که تکذیب قرآن میکنه. الله متعال قرآن مکمل روان کرده. یا ایست که میگه تحریف شده، کسی در قرآن دست زده یا کلماتش تغییر داده، این طرف و طرف کرده، این تحریف میگه. از او خاطر ایام آدمی کافر است. چرا؟ به خاطری که تکذیب آیت قرآن میشه. الله متعال میفرماید نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. ما قرآن نازل کردیم و ما حفاظتش در زمین خود گرفتیم. اگر نعوذ بالله ما بگیم که قرآن ناقص شده یا تحریف شده، نعوذ بالله الله توان و قدرت نداشت که از او حفاظت میکرد. چرا خود بیان کرده و وعده داده که ما را حفاظت میکنیم و بعد از او نقصان پیدا شود. این گپ خیلی چی است؟ نادرست است. از او خاطر کسی که قرآن ناقص یا تحریف شده بدانه او از دایره اسلام خارج است. و یا مانند برخی از فرقه ها که میگویند بزرگانشان علم غیب را میدانند. چرا؟ علم غیب صفت خاصی الله متعال است. غیب او را میگه که نه به حس، نه به عقل، نه به هیچ چیز معلوم شدن نمیتونه. او را به نام غیب یاد میکنه. و کسی ادعا بکنه که بله بزرگایش، کلانایش، هر کسه نسبت علم غیب برش بکنه، او نعوذ بالله از دایره اسلام خارج است. چرا؟ به خاطری که صفت خاص برای الله متعال است. قرآن تکذیب میکنه. در آیت قرآن کریم الله متعال میگه ولا یعلم الغیب الا هو. غیب غیر از الله متعال دیگه کس نمیدانه و تو میگی نمیدانه، نعوذ بالله. ولو که هر کس باشه، بزرگا باشه، اولیا باشه، پیغمبری نسبت بکنه، کلش در ردیف داخل است. افسوس است که امروز مردمای هستند که نه تنها بزرگا را، شیطانا را هم نعوذ بالله علم غیب، کاهنا را هم علم غیب قائل هستند. میگه گمشدگی را معلوم کرده میتونه، بخت آدم، سرنوشت انسان معلوم کرده میتونه. مردم نشسته میباشه، میره پیشش و برش میگه که بختش الاک و بختش بسته و سر تغییر بده، مسیری از این طرف کو. این گپا کلش تعلق به اینمی گپ داره که نعوذ بالله نسبت علم غیب بر ازوا میکنه. اما بدعتی که مسلمان را فاسق گردانیده ولی از اسلام خارج نمی کند، مشتمل بر امور غیر از نواقض اسلام است. بدعتی که انسان درجه فسق میرسانه او چیزایی است که
نواقض اسلام نیست، یعنی اسلام توسطش میده نمیشه، مانند مشخص ساختن زمان یا مکان برای عبادات از عبادت. چقدر خوب است. ما قاعده است که شریعت کدام جای برای کدام عبادت خاص نکرده و تو را خاص میکنی. این بدعت است. پیغمبر خاص نکرده تو خاص میکنی. یا مثلا زمان خاص نکرده در شریعت، پیغمبر علیه السلام این عبادت به یک زمان خاص نکرده تو خاص میکنی، یا کیفیت برش خاص نکرده تو خاص میکنی. مثال آسان براتون میگم. الله متعال ما را مامور ساخته دعا بکنیم، همیشه دعا بکنیم. آلی ما پس از نماز به کیفیت خاصی را خاص کردیم. پس از نماز کردیم یک، این وقت است. دو بیسته که به کیفیت خاص است. امام روی خود نیمه دور بده، مقتدیا اموتور در صف نشسته دستای خود قدش بلند کنه. این کیفیت از پیغمبر علیه السلام منقول است یا نه؟ نیسته. در یک حدیث کسی این طور سند پیش کرده نمیتونه که پیغمبر علیه السلام در کل عمر یک مرتبه پس از نمازهای فرض امروی مقتدیای خود به می شکل دعا کرده باشه. پس معلوم شد دعا خو عبادت است. در این شک نیست که دعا بهترین عبادت است، بلکه چی است؟ عین عبادت است. اما با کدام کیفیت عبادت ادا شوه؟ کیفیتش تو از جان خود کشیدی بعد از نماز متصل با بلند کردن دستا امام مقتدی کلشان، و همچنان وقتش خاص کردی پس از نماز متصل نماز بدون از اینکه اذکار دعاها را آیاتها را بخوانی، کدام چیزی که بعد از نماز وارد شده را نمیخوانی، اما این کارا میکنی. سعی کنی تغییر دادن دین به می سیستم است. تو در دین حالی مردم از اون خاطر چون علم نداره سری موضوعات میگه وی دعا مالی بد است. دعا بد نیست، اما کدام جایی که برش خاص کردی تو خاص کردی، شریعت نکرده بود، نعوذ بالله یک شارع تو جور شده، تو ولی خاص میکنی. یک کیفیت تو برش پیدا کردی. اینی را مردم میگه که تو تابعداری طریقه پیغمبر نیستی، بلکه از خود طریقه را ایجاد کرده. بدعت اینمی را میگه. اما سری نکته ها ذهن هر کس خلاص نمیشه، حتی مولای کلان این نکته را نمیفهم. وی دعا چیزی خوب است. ما میگیم خیلی چیزی خوب خو پیغمبر از ما کده بعد اولتر بکنه، صحابه سرش عمل بکنه از ما کده پیشتر هستند. ما این را یقین داریم که در عمل نیک از ما کده صحابه چی است؟ پیشتاز و پیش قدم است. اما ما چرا نکرده؟ اگر کاری خوب است آیا کاری خوب پیغمبر مانده؟ شده میتونه که پیغمبر رو کاری خوب نکرده باشه تو کرده باشی. عجیب است. هر کاری خیر خوب پیغمبر برات بیان میکنه. دیگه چطور شده میتونه که پیغمبر بیان نکرده؟ که در شریعت محمدی صلی الله علیه وسلم وارد نشده است. به طور مثال تجلیل نمودن مولود. صحیح کو؟ مولود مردم به بسیار نیت عظیم، بلکه احادیث موضوعی برش ساخته. یک درهم میگه در قرائت مولود مصرف که امروی ابوبکر رضی در جنت هستی. آسان که یک درهم اونم در قرائت مولود مصرف کو. کی کرده این کاری نیک است؟ بله. پیغمبر خبر داشت یا نه؟ چطور است که پیغمبر کاری نیک نکرده پیش تو کاری نیک است؟ اونه هیا هویا پرتافته می باشن. اوهو پشترا و حوالای کی را داده؟ علما را که فلانی عالم اینطور گفته، فلانی علما دلیل نیست. قول علما دلیل نیست. اینجا عمل کی دلیل است؟ پیغمبر. گفتاری کی دلیل است؟ پیغمبر. که پیغمبری کار کرده یا نه؟ بدون شک هدایات و راهنمودهای پیغمبر صلی الله علیه و سلم بهترین راه هدایت بنده بوده. کمال بنده و رستگاری وی نظر و پیروی وی از هدایت رسول الله صلی الله علیه و سلم می باشد. هر قدر که تو پابند هدایت پیغمبر هستی و کامل هستی دینمی پیروی هر جزء هر شعبه را تکمیل میکنی، تطبیق میکنی، امو قدر عملت مقبول و امو قدر عملت چیسته به نزد الله متعال قابل قدر است. چه قدر که موافقت عملت با عمل پیغمبر علیه السلام یا امو قدر پیشتاز هستی. از امو خاطر میگه و به هر پیمانه بنده مسلمان پیروی راه پیغمبر صلی الله علیه وسلم در امور زندگی خود باشد، به همان اندازه ثواب بزرگ را حاصل نموده، حال و احوال او بهتر گردیده و به الله جل جلاله نزدیک می شود و از شر گناهان و عقوبت هایی که به سبب مخالفت با راه و روش پیغمبر صلی الله علیه وسلم بر وی مرتب می گردد در امان می ماند. در صورت مخالفت که کدام عذابا به انسان میرسه، تو وقت خود دیگه
تقویت میبخشی برای موافقت عمل پیغمبر، تو از اونمو مصیبت ها دور شده میری، به الله متعال نزدیک شده میری، محبت پیغمبر در قلب دیگه اضافه میشه، حقیقت دین درک میکنی که بله این عمل کرده پیغمبر علیه السلام کرده، به سر و چشمم انجام میدم. پس از او خاطر برای هر مسلمان مناسب و ضروری است که عمل خود موافقی عمل پیغمبر صلی الله علیه و سلم. به طور مثال نماز است. چی رقم نماز بخوانیم؟ ما تا زمانی که نماز پیغمبر صلی الله علیه و سلم نفهمیده باشیم، نماز ما را خود کامل گفته نمیتونیم. هر قدر شباهت و موافقت نماز تو با نماز پیغمبر شد، اونمو قدر اون نماز به نزد الله نزدیکتر و قابل قبول میشه. هر قدر. از امو خاطر که صحابه کرام بسیار تلاش داشتن، در بین مجموعه، در بین کلی صحابه میخیستن، یکیش گفت ما از در کلی تان کده خیلی مشابه ترین نماز با پیغمبر صلی الله علیه و سلم انجام میدم. باز دیگه برش تایید میکرد که بله تو بهترین. اما با تاسف امروز ما نماز میخوانیم، گاهی مراجعه نمیکنیم. دین روز پیشین بود در یک جای نماز خواندیم، چیسته در سفر هم بودیم، یکی از برادرها سفر چی نماز میخواند، اما راست بگه رسیده بودیم. در چی رسیده بودیم؟ جماعت دوم کردیم در شارینه و در مسجدی خود. امو جواز یک جوان آمد. شما باور به الله بکنی اول رکوع را درست ایج نمیکرد که سر پایین کنه، باز پس هم بالا نمیشد رفت. باز بعد از او برش گفتم که بیادرکم تو وقتی خدا در ایجا دادی، وضو کردی، زحمت کشیدی، اما به این شکل نماز قط ایره پیغمبر علیه السلام رد کرده. صحابی صرف محض رکوع قومه و جلسه را درست نمیکرد، خب مطمئن آرام نمیگرفت پشتش، یاد استاده شدن 3 مرتبه پس روان کرده. برش گفته که ارجع فصلی فانک لم تصلی، بگرد تو نماز از سر بخوان، چرا که تو نماز نخوان. عجیب است. فتوای پیامبر صلی الله علیه و سلم به است که نماز نمیشه، مردم نماز میخوان. مشکل در کجاست؟ مشکلی تو است. البته میگه نماز با رقم که استاد شدی خلاص هستی. نه، هر رقم استاد شدن به درد نمیخوره تا وقتی که نقشه پیامبر را پیاده نکنی. عالی میگه و جز این نیست که دستورات و فرموده های پیامبر صلی الله علیه و سلم به خیر و مصلحت دنیوی و اخروی بنده تمام میشود. یقینا هم اگر ما تعلیمات پیغمبر علیه السلام در زندگی خود تطبیق بکنیم، یقینا که نیکبختی دنیا و آخرت نصیب ما میگرده. همچنین عمل و باور کردن اموری که رسول الله صلی الله علیه و سلم امت را از آن منع و برحذر نمودند، باعث تباهی و زیان بنده میگردد. پیغمبر که از کدام چیز تو را منع کرده که تو را او را انجام میدی، یقینا بربادی است. بنده باید بداند که دوزخ به شهوات و آرزوها و بهشت به سختی ها پوشانیده شده است. منظور است که پیروی از طریقه رسول الله صلی الله علیه و سلم امر آسان هم نیست، مورد اعتراض انتقاد مردم قرار میگیری. خلیکنی بر ما میگه که بله جنت توسط چی است؟ مصیبت ها پوشیده شده، اما دوزخ توسط شهوات و خواهشات نفسانی است. او آدم جلب میکنه به او طرف، چرا که شهوات است، حالا که داخل چی است؟ جهنم است. اما جنت بیرونش یک دم سختی هاست که صبح نماز میخیزی از خواب شیرین، این سختی نیست. روزه را از صبح چند 12 ساعت 11 ساعت 13 ساعت، بعضی سالای روز دی مسلم همی سالا چیسته 14 ساعت روزه میگیری، از طلوع فجر تا غروب آفتاب. چقدر سختی است. امروز ما تو که در درس آمدیم، باران می باشه، گل می باشه، راه خراب می باشه، خوف و خطر وجود داره، اما ما تو برای درس میایم به خاطر از اینکه چیزی را یاد بگیریم. هیچ گاه عبادت الله بدون مشقت نیست، یک نوع سختی را که لا اقل مخالفت طبیعت انسان نمیخواه که فقط پابند باشی، ملتزم باشی. میگه نه، آزاد در طرف بگرد، بخو، بنوش. این پابندی ها را، محدودیت ها را کی وضع کرده؟ یعنی مخالفت طبیعت انسانی خودش عبادت است. خودش انسان چی میکنه؟ تربیت میکنه که انسان دیگه هم خود کامل بکنه. پس کسی که به سخنان و فرموده های رسول الله صلی الله علیه و سلم باور و یقین کامل داشته باشد، از هدایاتشان پیروی نموده و از منهیات و خواهشات نفسانی نامشروعی که گاه دل به آن میل میکند اجتناب میورزد و بر سختی ها و مشکلاتی که شاید عاید وی گردد صبر و شکیبایی اختیار مینماید، زیرا وی از عواقب ناگوار بی صبری آگاه است. اگر ما در این موارد که عبادت های الله متعال و پیروی از رسول الله صلی الله علیه وسلم است، ما صبر نکنم، همین مشکل در سری خود قبول نکنم، بس نعوذ بالله در بدری است. چرا؟ عاقبت ناگوار در دنبالم میآید.
مخالفت پیغمبر تباهی عملم است، بربادی عملم است، در بدر میشم. از او خاطر کسی که آگاهی را داره او تلاش میکنه که هر عملش موافق عملی کی باشه؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم باشه. با چنین کار بنده مومن از عذاب و شکنجه آخرت نجات می‌یابد و اجر و پاداش بزرگ را حائز می‌گردد، یعنی حاصل میکنه یا احاطه میکنه. کدام که پابند دین باشه و تعلیمات پیغمبر عملی کنه. اما کسی که از دستورات و هدایت رسول الله صلی الله علیه و سلم سر میپیچد و مرتکب محرمات میشود که نفس به آن دستور میدهد، بعید نیست که گناهان وی را دچار عقوبت‌های سخت دینی و دنیوی خواهد نمود. از جان خود میگی؟ نه. آیت قرآن کریم است الله متعال میفرماید فلیحذر الذین یخالفون عن امره. باید خدا نگاه بکنه او کسانی که مخالفت میکنه از امر الله متعال. چرا؟ ان تصیبهم فتنتون، که برسه برشان فتنه، او یصیبهم عذاب علیم، یا برسه برشان عذاب دردناک. در این آیت الله متعال میگه باید بترسن، زیاد متوجه خود شوند که مخالفت نکنه از امر پیغمبر. چرا اگر از امر پیغمبر مخالفت کردی دو چیز در دنبال تا آمده است، یا در دنیا در فتنه واقع شدن که نعوذ بالله آبرو حیثیت حیثیت اسلامیت مکمل از بین بره، یا است که عذاب الله در آخرت دوچار تو شوه. از او خاطر انسان گاهی هم مخالفت امر پیغمبر نکنه. از همین آیت واضح میشه که تابعداری پیغمبر واجب است، ضروری است، چرا که الله ما را فرمان داده. پس گناه و مخالفت با اوامر، ترجمه را گفتم از او خاطر زیر آمدم، پس گناه و مخالفت با اوامر الله جل جلاله و رسول او صلی الله علیه و سلم مسلمان را دچار فتنه در دین وی میکند که در نتیجه ایمان او متزلزل شده باعث هلاکت وی گردد و شاید هم به عذاب دنیوی یا اخروی یا عذاب در قبر دچار شود. اما کسی که از راه و برنامه رسول الله صلی الله علیه و سلم پیروی نموده و به مقتضای فرمانشان عمل میکند، چون این شخص در امن و امان و سکون و آرامش زندگی نموده، نه غمگین و نه گمراه میشود و نه رنج میکشد، زیرا او راهی را در پیش گرفته که نه ترسی در آن است و نه غمی و نه گمراهی و نه بدبختی، چی در دنیا و چی در آخرت. از جان خود میگی؟ نه. الله متعال میفرماید یا اهل الكتاب، یا اهل کتاب قد جاءکم رسولنا، آمده براتان پیغمبری ما. الله متعال میفرماید که پیشتان پیغمبری ما آمده، مراد از رسول الله صلی الله علیه و سلم است. یبین لکم کثیرا مما کنتم تخفون، واضح بیان میکنه، آشکارا میسازه برای شما بسیاری از آن چیزایی را کنتم که شما بودی تخفون من الکتاب، که پنهان میکردی از کتاب. تورات گرفتن اهل کتاب، انجیل گرفتن، او احکامی که به طبیعتشان و به میلشان نبود او را پنهان میکرد، به مردم یک حکم دیگری روانمود میکردن. تحریفات در کتابا شروع شد. قرآن آمد پرده را از جنایت از این مردم چی کرد؟ بالا کرد که این مردم در کتاب الله اینی قسم چی هست دزدنی ها کرده. قرآن بیان کرد و یعفو عن کثیر، کلی گپا را نه، از بسیاری گپا درگذر کرده، بیان نکرده. آن چیزی که ضروری است او را بیان کرد. قد جاءکم من الله، یقینا آمده براتان از جانب الله نورون، آن چیزی که سبب روشنی است، ضمیری تا روشن میسازه، ماحولی تا روشن میسازه، سبب دیدی درست برای خودت پیدا میشه. از امو خاطر از قرآن در قلب کسی که داخل شوه، عقیده قرآن داخل شوه، یک نور الله برش نصیب میکنه. این نور سبب ازی میشه که حتی تفکیک میتونه در بین سخنا. یک سخنی را که عالم میگه دیستی الله متعال در قلبش میندازه که این سخن چه وزن داره، آیا درست است یا نادرست است. عقیده توحید الله روشنی را داره و این توسط قرآن حاصل میشه. از او خاطر الله به کتاب خود نور گفته. نور اینمی برق میگه که خود واضح است، معلوم دار است، اما دیگه اتاق هم روشن کرده. قرآن اینمی طور است، صداقتش، نبوتش، حاکمیتش همین طور نمایان است. فصاحت و بلاغتی که داره، کتابی است معجز است، هیچ کس در مقابلش قیام کرده نمیتونه. اما جهان هم روشن کرده. چرا مردم از مخلوق پرستی، از نعوذ بالله انحرافات، از بدبختی ها مکمل سوقت به طرف چی؟ یکتا پرستی و الله شناخت و معرفت الله. این کلش توسط قرآن و کتاب مبین، کتاب آشکارا کننده است. تمام خیانت ها و جنایت های امت های سابقه را مکمل برای ما بیان میکنه که چی گپا بود چی نبود. بعد از اون میگه یهدی به الله، هدایت میکنه، راهنمایی میکنه به این کتاب الله کی را؟ من اتبع رضوانه. کتاب قوی است، کتاب
اهلیت و قابلیت ازیره داره که کسی را سوق بده به طرف نیکبختی، اما هر کس نه. یک آدم که خود نمیخواد چطور سوق بده؟ از او خاطر مثل که ایره فاعلیت فاعل میگه، یعنی مثل که فاعل کارش تاثیر داشته باشه، باید اونجا چی هسته؟ سری کسی که کار واقع میشه او قابلیت و اهلیت هم داشته باشه، ظرفیت هم داشته باشه. باران در لطافت طبیعتش میگه شک نیسته، لیکن در یک زمین چی گله میروه یا نه، در دیگه زمین چی ره؟ خار. چرا؟ به خاطر که قابلیت ها تفاوت داره. قرآن برای کلگی هدایت است، اما ظرفیت هایی که در انسان هاست، قابلیت هایی که در انسان هاست تفاوت داره. یکی بهره میگیره، یکی نمیگیره، یکی زیاد میگیره، دیگه کم میگیره. از او خاطر الله متعال میگه که توسط کتاب هدایت میکنه کسی را که تابعداری رضامندی الله را میکنه. در صدد ازی باشه که من رضای الله را حاصل میکنم. از همون خاطر حاملین قرآن، دنبال قرآن که میره، پشت قرآن میگرده، درس از او فرا میگیره، همون مردم است که وا منظور و هدفشان چی میباشه؟ بگه رضامندی الله متعال میباشه. چی را به چی چیز، به کدام طرف هدایت میکنه؟ سبول السلام، راه های سلامتی را. در این آیت قرآن کریم الله متعال میگه که راه ها خود زیاد است، راه های مختلف پیدا میشه، راه های انحراف و بدبختی، اما راه هایی که سالم است از انحراف فقط راه قرآن است. کسی که قرآن محکم میگیره، در راه قرآن روان میشه، اینی مردم ها یقینا از انحرافات و بدبختی ها نجات پیدا میکنه. و یخرجهم، میکشه یارا من الظلمات، از تاریکی ها الی النور، به سوی روشنی. معلوم شد که تاریکی ها متنوع است، تاریکی ها زیاد است. چرا؟ به خاطری که تاریکی بدعت، تاریکی شرک، تاریکی گناه ها و معصیت ها و نافرمانی هاست. روشنی فقط دین است، یکتا پرستی الله متعال است. باذنی، به فرمان خود الله متعال میکشونه یاره. و یهدیهم الی صراط مستقیم، هدایت میکنه اینی طور بنده هایی که پشتی طلبی رضای الله متعال میگرده به سوی راه مستقیم. کدام راه مستقیم؟ که ما همیشه در رکعت های نماز خود میگیم اهدینا الصراط المستقیم، دعا میکنی الله متعال او کسایی که پشتی رضامندی الله میگرده، اون نمو مردم را الله به صراط مستقیم راهنمایی میکنه. ترجمه را گفتم زیر تا شدم. الله سبحانه و پیامبر گرامی صلی الله علیه وسلم را مامور ساخت تا آنچه از سوی او نازل میگردد به مردم برساند و رسول الله صلی الله علیه وسلم این ماموریت را با شایسته ترین وجه انجام دادن، همان گونه که تعالی میخواست. الله سبحانه و میفرماید پیغمبر در رسالت خود ادناترین کوتاهی و خلاف نکرده، الله شاهد است. از همون خاطر وقتی آیت نازل شد، عایشه رضی الله عنها میگه که در مورد پیامبر اگر کسی موضوع خیانت میگه که رسالت خود ادا نکرده او کافر میشه، به خاطر که الله میگه یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، ای پیغمبر برسان آن چیزی که نازل کرده شده الیک بسوی تو من ربک، از جانب پروردگار تو. سه نقطه در اینجا ضروری است: رساندن به مردم، دوم آشکارا باید باشه، پت و پنهان نباشه، سوم کلی چیزا را برسانه، یک پرزه را باقی نگذاره. اگر نعوذ بالله در دین یک امر خوب باشه و او را پیغمبر نکرده باشه، نعوذ بالله به امت خود نرسانده باشه، پیش الله مسئول میشه. فَإِلَمْ تفعل فما بلغت رسالته، پشتی سر آیت است. اگر توی کار انجام ندادی، ذمه‌واری خود ادا نکردی، پس چطور یک مومن باور کرده میتونه که یک کاری خوب موجود باشه در گوشگک و پیغمبر انجام نداده باشه، پیغمبر به مردم بیان نکرده باشه؟ ببینی آیات های قرآن چی تقاضا داره؟ آیات های قرآن تقاضای زیر داره که پیغمبر دین مکمل یک پرزهش هم باقی نگذاشته. خیر از کجای پرزه ها را ما خود اضافه میکنیم و میگیم که نه تعالی را ناقص بود ولی ما کامل میکنیم؟ مولود از کجا پیدا میشه؟ این ختمه از کجا پیدا میشه؟ همین جنده بالا که این نوروزا میکنه این از کجا پیدا میشه؟ این سفرها را که مردم میکنه که صراحتا پیغمبر منع کرده. مشکل است. اینجا براتان واضح شد که محمد رسول الله گفتنی کدام مردم است. هر کس نیست که در زبان محمد رسول الله گفته. محمد رسول الله تقاضا داره، لوازم داره، از تو مطالبه داره که به می باور داری که محمد پیغمبر الله است. باور بودن بالای پیغمبر همین معنا را تقاضا کرد که دین مکمل رسانده، هیچ کاری خوبی باقی نمانده. ما از جان خود کدام چیزی را اضافه در دین نمیتونیم و هیچ چیز ولو که در نظر ما بسیار خوب معلوم شود خوب گفته نمیتونیم تا که پیغمبر انجام نداده باشه. و الله متعال اطاعت و متابعت پیغمبر صلی الله علیه وسلم را بر ما واجب نموده است، چنان که فرمود
قل اطیعوا الله و اطیعوا الرسول. بگوی پیغمبر علیه السلام اطاعت یک الله را بکنی و اطیعوا الرسول اطاعت پیغمبر را بکنی. فان تولوا اگر اعراض میکنی روگردانی میکنی فانما علیه یقینا بالای پیغمبر علیه السلام ما او چیزی است حمله که او ذمه‌واریش در دوش گرفته سرشانای خود ورداشته و علیکم ما حملتم بالای شما آن چیزی است که ذمه‌واریش در دوش شما گذاشته شده. ذمه‌واری پیامبر علیه السلام رساندن احکام الله و دین الله است بدون کمی کوتاهی بدون نقصان مکمل. ولی ذمه‌واری ما چی است؟ ما باید اونمود چیست احکامی که پیغمبر به ما رساند از جانب الله تطبیق کنیم در زندگی خود بدون کم و کاست، اضافه نکنیم، ترمیم کاری نکنیم. چرا؟ ضرورت به ترمیم نیست. پیغمبر دین مشرح مفصل بر ما بیان کرده، ما در او نه زیادت میکنیم نه نقصان میکنیم نه کیفیتش تغییر میدیم نه ترمیم کاری میکنیم. اینی اطاعت رسول الله میگه. اطاعت رسول الله به این نمیشه که محضی بگوی محمد رسول الله اما مردید خلاف طریقی پیغمبر، زندید خلاف طریقی پیغمبر، نمازت خلاف طریقی پیغمبر، سلام و کلامت خلاف طریقی پیغمبر، باز محمد رسول الله را هیچ نگفته ای، نه باور داری، مقتضای از اوی نمی بود. باز میگه و این تطیعوه اگر اطاعت پیغمبر کرده اطاعت ده چی میشه؟ ده هر امر ما فقط پرسان کنیم پیغمبر چی کرده، چه قسم نان خورد، چه قسم خواب کرد، چه قسم وضو کرد، چه قسم نماز خواند، چه قسم زندگی با اهل خود کرد، چه قسم زندگی با همسایه کرد، کلش پرسان کرده مطابق از او سری خود تطبیق کرده عمل کرده. الله متعال میگه و این تطیعوه اگر اطاعت واقعی پیغمبر کرده تهتدوا بالکل راه یاب است. انسان باز در گدال چیست گمراهی نمیفته، باز راههای غلط نمیپیمایه. و ما علی الرسول الا البلاغ المبین، نیست بالای پیغمبر مگر رساندن آشکارا. الله میگه که ذمه‌واری پیغمبر رساندن آشکاراست. چطور شده میتونه که یک امر پنهان باشه؟ قرآن میگه آشکارا، این وظیفه پیغمبر است که برسانه. آیا چی گمان داری که پیغمبر یک چیزی را پنهان کرده؟ الله اکبر. ترجمه را گفتم، همان امانت رساندن پیام الهی بر عهده پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گذاشته شده و ایشان هم آن را چنان که الله متعال میخواست ادا نمود. و در جمع بزرگ، در کجا؟ در جمع بزرگ صحابه کرام در حجت الوداع فرمود آیا پیام الهی را رساندم؟ الا هل بلغت صداقت. پیغمبر در آخری حج که بسیار مجموعه بزرگ صحابه بود گفت خبردار رساندم حکم الله را. صحابه گفتن حاضرین بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. علي محمد حسن حسان محمد لقد أعجب العالم عظيم شان محمد أرمغان محمد حسن حسان محمد لقد أعجب العالم عظيم شان محمد نورانیتی د دنیا توری تیاری کړلی رڼا درس جهان پوزلی دوشو لازمینا ترسما اثرهای کسرا قیصر دم بدم شد منهدم بربریتی کفر ختم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم. و در حدیثی که عمر بن خطاب رضی الله عنه روایت نموده است رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرماید امرت ان اقاتل الناس حتى يقولوا لا اله الا الله فمن قال لا اله الا الله فقد عصم مني ماله ونفسه الا بحقه وحسابه على الله. در درس گذشته توسط آیات خیلی زیاده برای ما ثابت شد که مفهوم یا مقصد لا اله الا الله
اثبات عبادت برای الله متعال است و نفی عبادت از غیر الله متعال است و همین معنا را که عبادت تنها برای الله ثابت شود و از غیر الله نفی شود، همین معنا را مشرکین مکه هم درک کرده بودند. از همون خاطر قیام از وا یا مبارزه از وا امرای پیغمبر صلی الله علیه و سلم به می خاطر بود که بتای ما حق عبادتش از بین میره. پس معلوم شد که وقتی یک مسلمان لا اله الا الله را میگه باید این مطلب در ذهن خود بشانه که عبادت حق الله متعال است، هیچ کسی دیگری لیاقت عبادت نداره و این گپ توسط بسیار آیات قرآن کریم ثابت شد. در اینجا هم این حدیثی که آورده از یک طرف فضیلت لا اله الا الله بر ما واضح میشه که لا اله الا الله چی فضیلتی داره و از طرف دوم کسی که در این نظام داخل میشه محض به گفتن زبانی نیست بلکه معنا و مقصد لا اله الا الله را دانسته باشه. حدیث عمر ابن خطاب رضی الله عنه است که متفق علیه است، یعنی بخاری و مسلم اردوی حدیث نقل کرده که پیغمبر علیه الصلاه و السلام میفرماید امرت ان اقاتل الناس حتی یقولوا لا اله الا الله. من مأمور شدم که جهاد بکنم، جنگ بکنم برای کسانی که برای مردم تا ای که بگویند لا اله الا الله. مراد از گفتن در اینجا چی است؟ علی مؤلف رحمه الله ایره تشریح میکنه برای ما و شما. فمن قال لا اله الا الله، کسی که لا اله الا الله را گفت فقد عصم منی ماله و نفسه، مال و نفس خدا و آدم حفظ کرد، مسئول کرد، الا بحقه، مگر به حق اسلام، یعنی به حق دین که چیزی را تقاضا بکنه با وصف که یک آدم کلمه لا اله الا الله را میگه اما حق اسلام اگر متوجهش بشه مثل یک آدم نعوذ بالله چی میکنه؟ قتل میکنه عمدن قصدن، در این صورت قصاص بشه، چرا که حق اسلام است. حق اسلام متوجهش میشه که بعدی قتل شه. یا آدمی محسن است، توی کردگی است و او زنا میکنه، در این صورت باز او سنگسار بشه، چرا خون خدا مسئول نکرد به خاطر از اینکه نقص کرد اینمی چیزی که سبب صیانت یا حفظ خونش میشد. این مطالبه حق اسلام است. پیغمبر علیه السلام میگه به استثناء میکنه، میگه مگر به حق اسلام و حسابه علی الله. آلی یک انسانی که در زبان خود امی کلمه را گفته معلومات وجود نداره که آیا در قلبش امی مقصد موجود است یا نه، این باور و عقیده را یا یقین داره یا نداره، این گپ به ما موکول نیست. چرا انسان ها فقط مکلف هستند که ظاهر امر ببینه و سر ظاهر فیصله بکنه. معلوم شد از یک طرف که کلمه لا اله الا الله آنقدر فضیلت داره که به مجرد گفتن هم خون تو، مال تو، نفس تو مکمل عالی مسئول شد، قابل تعارض قرار نمیگیره. در این حدیث قبل از اینکه اصل مقصد خود دریجه بیان ای گپ است که لا اله الا الله گفتن سبب داخل شدن در نظام اسلام است و مقصد از این را باید بدانه که حق عبادت غیر از الله به کسی دیگری نیست. اما در اینجا موضوع حدیث که ما جنگ بکنم تا ای که بگوین لا اله الا الله، جهاد کردن برای ازی نیست. فرق اسلام و نظام های دیگری نمیسته که نظام های دیگر اگر جنگ شروع میکنه اهداف دیگری را دنبال میکنه، مقصد دیگری را داره، اما در اسلام یک هدف است، او است که مردم فقط نظام الله را بپذیره. حکمت های طاغوتی یا نعوذ بالله حکمت هایی که شخصی جور شده، هر کس خود اله معرفی میکنه، حلال کننده و حرام کننده برای مخلوق جهان خود معرفی میکنه، این گپا باید موجود نباشه. از همون خاطر نظام مقدس اسلام جهادش به خاطر اقامت نظام یا حکومت الله متعال است که همه اختیارات و تصرفات تحلیل و تحریم، تشریع و قانونگذاری کلش برای الله متعال باشه. در اینجا مؤلف رحمه الله بعد از میگه و هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به فرمان روایان جهان نامه فرستادند، آنان را به توحید و یکتاپرستی الله متعال دعوت دادند، چنان که در حدیثی که عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما روایت نموده، رسول الله صلی الله علیه و سلم به هرقل امپراتور روم چنین نوشتند. او عبارت حدیث عربی شناورده، مفهومش اینجا ذکر کرده، از محمد صلی الله علیه و سلم بنده و رسول الله به هرقل بزرگ روم، سلام بر کسی که از هدایت پیروی نماید و سلام علی من اتبع الهدی، نوشته کرده بود اسلام بیاور تا در امان بمانی، اسلم تسلم. سلام بر کسی که
اسلام بیار تا در امان بمانی، مسلمان شو که الله جل جلاله پاداشت را دو چندان بدهد و اگر نپذیری گناه عموم مردم روم به گردنت خواهد بود. یکی از جمله ابتکارات پیغمبر علیه السلام امی بود که در 4 اطراف مدینه و مکه مکرمه قوما یا پاچاهایی که موجود بود، حکومتایی که موجود بود، نامه روان کرد و دعوت داد به سوی اسلام. از همون خاطر اسلام اول جنگ شروع نکرده بلکه دعوت داده و اینطور نمیگه که حتما عقیده اسلام قبول بکو، چرا که اسلام به زور و زبردستی سر کسی پذیرفته نمیشه. مسئله پذیرفتن تعلق به عقیده داره، به قلب داره و قلب زیر فشار کسی آمده نمیتونه. از همون خاطر است اگر مزاحمت نظام الله را نمیکنه در جای خود باقی میمونه. غیر از جزیره العرب، در جزیره العرب به جز از توحید هیچ راه دیگری قابل قبول نبود، به خاطر که اول مرکز اسلام است، در اونجا بعد فریق مخالف قطعا موجود نباشه. اما در دیگه غیر از جزیره العرب در دیگه جاها اگر هر دیانتی که میپذیره قوانینی که سبب امن معاشره و انسان ها میشه و مکلف به این نیستن که حتما دین بپذیره. از همون خاطر است که در دایره حکومت اسلامی یهود، نصارا و مردمای دیگه و قابلیت زندگی را داره، حق زندگی برشان داده شده. فقط یگانی چیزی که محو میشه اینه میسته که یا نعوذ بالله حق قانونگذاری را به خود نده، تحلیل و تحریم سر کسی نبیاره، حکومتای طاغوتی یا خودساخته خود باید چی نکنه، به خاطر ازی که نظام اسلام توسطش امن میه. خودی ایمان پذیرفتن این امر جبری و زور نیسته. از این معلوم شد که پیغمبر علیه السلام به همه پاچاها و اطراف خود چی کرده؟ خط روان کرده و وارا دعوت به سوی دین اسلام داده. خطوطی پیغمبر صلی الله علیه و سلم چقدر کوتاه ولی خیلی زیاد پرمعنا بود. به او پاچای روم فقط 2 جمله را برش چی میکنه؟ یک جمله است که اسلم تسلم، اسلام بیار که به امن شوی. معلوم شد که اسلام یکی از جمله نظام یا دینی هست که سبب سالم بودن انسان میشه، هم در دنیا هم در آخرت. در دنیا هم خون و نفس و مالت اما آبرو و عزتت مسئول میشه، در آخرت هم از عذاب الله مسئول میشی. و بعد از او چون که مسئولیت رعیت سری خودی پاچای روم بوده هرقل، از او خاطر برش میگه که اگر تو ایمان نبیاری دیگه امی گناه مردمی که رعیت توسته سری توسته، چرا که سرنوشت مردم در دست توسته و تو باید اینمی امور چی درست بسازی، نه ای که یارا چی بکنی. از او خاطر اینجا الله مؤلف رحمه الله آیتی که پیغمبر علیه السلام همیشه خصوصا به اهل کتاب دعوت داده او را بر ما ذکر میکنه. این دعوت دادن اهل کتاب توسط آیات قرآن کریم این به خاطر چی است؟ این طور است بس ها اوقاتی طور میشه که وقتی سر یک موضوع جنجالی یا اختلافی نزاع پیدا میشه، جر بحث میشه، مناظره میشه تا که هر دو فریق قناعت بکنه که کدام جانب حق است و کدام جانب باطل است. مناظره هم امیر میگه که نظر بکنید در دلیل دیگه، هر کدام دلیل دیگه را در زیر نظر خود بگیره، بفهمه که والله نمی دلیل ازی خود قویسته بعد بپذیره. شرط مناظره می نمیسته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به امر اهل کتاب مناظره هم کرده. علتش است که اهل کتاب بودن، یعنی کتاب داشتن، معلومات داشتن در مورد دین آسمانی. از او خاطر قطع از واجه رو بحث میشد. مناظره قطع عالم میشه، قطع مردم عوام نمیشه. اهل کتاب علما بود. وقتی که به مناظره صحیح نشدن، پیغمبر علیه السلام پیشنهاد مباهله را کرد. مباهله ای را میگه که بددعا بکنیم، کلی ما مشترک دست بالا میکنیم، هر کس که ناحق است الله او را تباه بکنه. پیغمبر علیه السلام همین مطالبه را از وفد نجران کرده بود، از منطقه نجران که کدام وفد نصارا آمده بود امروی پیغمبر علیه السلام در مورد عیسی علیه السلام گفتگو کردن و گفتن که عیسی علیه السلام سیکو قرآن کریم کتاب خودتان گفته که و روح منه، عیسی علیه السلام روح از جانب الله است، من برای تبعیض است، یعنی عیسی علیه السلام بعضی الله است. پیغمبر علیه السلام خطش مناظره کرد، بحث کرد که نه، اگر اینطور باشه خود جمیعا منه، اونجا الله خلقت آسمان ها و زمین و فلک و ایگا پارا کلش ذکر میکنه، بعد از اون میگه جمیعا منه. اگر من برای تبعیض باشه غیر کلگی بعضی الله است، مخلوق بعضی الله شده نمیتونه. وارا چیکت
ساکت ساخت، چپ ساخت. بعد از او برش گفت که خیر اینطور اگر است، اگر شما سر دینیتان یقین داره که حق است، بیایی که مباهله میکنیم. هر کس که بنا حق است باید امو تباه شود. نصارا درک کردن. اینجا است که کسی که در مقابل کنام نظریه و مفکوری خود متزلزل باشه، یقین نداشته باشه، ولی معلوم میشه که این مردم در قلب خود یقینا در دین باوری قوی نداره، معتقد قوی نیست، چرا مضطرب و پریشان است. نصارا هم همینطور بود، حاضر نشدن که به امر پیغمبر علیه السلام در میدان بره و مباهله کنه، کلگی دعا کنه که هر کس ناحق است تباه و هلاک شود. این آخرین مرحله به امر فریق مخالف می باشه که دیگر راه نیست. بس اوقاتی طور میشه که در وقت جر و بحث باید سر نقطه مشترک جمع شود. امی طایفه‌ای که در بین خود مخالفت داره، بیایه امو نقطه هایی که ما مخالفت داریم او را بگذاریم، پشت از او جر بحث نمی کنیم، یکی دیگر را رد نمی کنیم. نقطه مشترکی داریم، سر از او ما و شما جمع شویم. این آیت قرآن کریم که در سوره آل عمران آیه چیسته 64 است، این برای ما و شما درسای دیگه هم میده. ما با اونمو مردمایی که در بعضی مسائل قطعا مخالفت داره برش بگیم که خیر است، امی مسائل مختلف فیه را یا مسائلی که مورد نزاع است این را میگذاریم، به سر یک نقطه مشترک که برابر است در بین ما در بین شما، سر از این توافق بکنیم، امی کار را پیش ببریم. به طور مثال امیال نزاع در بین فرقه های مختلف سر رفع الیدین و امین بالجهر روی گپاسته، با اینمی فریق مخالف آدم اینطور بگوید که به امی گپا را میگذاریم، تو رفع الیدین نکم میکنم یا ما چیسته آمین بزرگ میگم تو خفیه بگو، هیچ گپی نیست. این موضوعات نیست که قابل جدایی برای ما و شما باشه، اما نقطه مشترک داریم که هر دو فریق با هم یک جا شویم. امی شرک بد است، امی شرک حرام است، امی شرکی ترگونای است که کل اعمال نیک انسان برباد میکنه. ایره تو میپذیری و من میپذیریم، بیایی که دست یکی بکنیم متفق شویم، امی شرک از بین ببریم. این جامعه ما که آلوده به شرک است، امیاره از امی شرک بکشیم، عقیده توحید الله متعال در اینجا جا به جا شود. اینجا است که آیا امی مردم عناد داره، ضد داره، اصل منظورشان همیشه کش کردن اینمی گپای اختلافی است و کشاندن چیست مردم به سوی نفاق است. اگر اراده خیر داشته باشه در اینجا او متفق میشه، قطعا خامخا قناعت میکنه که راست گفتی، بیا موضوعات اختلافی رو اوجا میگذاریم، نقطه مشترک در بین ما و شما موجود است، همین نقطه مشترک هم میگیریم، کلی ما توافق دسته یکی میکنیم. اینجا فریقی که به خاطر رضای الله و به اخلاص کار میکنه از فریقی که اصل مقصدش رضای الله متعال نیست بلکه نفاق آوردن یا اختلاف آوردن است، با هم تمیز و جدا میشه. معلوم میشه که کدام فریق راستی هدفش چی است. پیغمبر علیه السلام به خاطر که حجت سریع مردم ثابت کنه و مردمایی که درک داره، فهم داره و بفهمه که اصلا این مردم پشت اختلاف میگرده، منظورشان اتفاق اتحاد نیست، منظورشان حق طلبی نیست، منظورشان این نیست که ما باید راه حق پیدا بکنیم. اگر منظورشان اینطور باشه، بیا که نقاط مشترکه که وام میگم ما میگیم، کلی ما دینم یک هدف منسجم شویم، عزم بکنیم، اقدام بکنیم، امیر پیش ببریم. اما میبینی که عمو مردمایی که اصلی هدفشان رضای الله نمی باشه، ای گپا حاضر نمیشه، راه دیگر را پیش میگیره. چرا؟ هدفی از وا همیشه اختلاف پرتافتن است، نفاق پرتافتن است. امیالی ما همینطور میگیم، امی مردم هم میگیم در کدام موضوعی که ما و شما اختلاف داریم بگذاریم شه، بیایم ما و شما در یک موضوع مشترک. توحید امر خیلی اساسی، لازم و امر مهم است. این همین نکته را معنا و درس لا اله الا الله را به کل مردم عوام دادن. هر عالم که در هر جای است به اتفاق بکنیم، دست یکی بکنیم، درس شروع شود و مفهوم لا اله الا الله به مردم توضیح شود. ده این میخوای اتفاق بکنیم، اینجا هیچ اختلاف نیست. بیا امی مردم قطعا موافق میشه ده میگه کلا قطعا نمیشه. معلوم شد که هدف ما خیرخواهی مردم، هدف ما انسجام اتفاق است و هدف ما است که ملت باید مقصد دین بدانه. اما مردمی که هدفشانی نیست حاضر نمیشه به ایگه، پس کشی و عقب نشینی میکنه. مثل که پیغمبر علیه السلام به اهل کتاب اقدام پیشنهاد کرده، اهل کتاب حاضر نشده که علمی نقطه مشترک چی بکنه؟
باید اردویشان پیش ببره. او کدام است؟ الله متعال برای پیغمبر خود تعلیم میده که برای اهل کتاب بگو. قل بگو پیغمبر علیه السلام یا اهل الکتاب، ای اهل کتاب. مراد از اهل کتاب در قرآن کریم که ذکر میشه یهود و نصارا است. تعالوا الی کلمت، بیا بسوی یک کلمه. مراد از کلمه هر جمله که افاده میکنه یک مقصد او را به نام کلمه یاد میکنه. بیا به یک سخنی که یقینا مفید است، فایده میده، در جمع شویم. سواء بیننا و بینکم، که او کلمه یا جمله در بین ما و شما بالکل برابر است. چی رقم؟ در او کلمه شما اختلاف نداره، ما اختلاف نداریم. او کدام است؟ همون کلمه که از آدم علیه السلام شروع شده تا امروزه تا رسول الله صلی الله علیه و سلم، کل انبیاء علیهم السلام سرش متفق است، کلگی به مو طرف دعوت داده، هیچ کس اختلاف نداره. مثل که پیش آیات ها ما و شما تیر کردیم. و کدام است؟ الله نعبد الا الله، که ما عبادت نکنیم غیر از الله دیگه کسه. چرا؟ به خاطر که پیش آیات تیر کردیم، آیات ها را تیر کردیم که حق بندگی را کسی دیگری نداره، حق الوهیت معبود بودن کسی دیگری نداره که او معبود شوه. به خاطر که صفات معبودیت در دیگه مخلوق همش کلش مخلوق است و خالق است. صفات معبودیت دوا مفقود است، دیده نمیشه. این گپی است. ولا نشرک به شیئا، هیچ چیزی را به امر الله شریک جور نکنیم. نه ملک، نه پیغمبر، نه ولی را، نه درخت، نه سنگ، نه چوب، نه آفتاب، نه مهتاب، هیچ کسی را به امر الله شریک نسازیم. این گپی است که گپی کل انبیاء علیهم السلام است. او شده نمیتونه که شریک شوه. چرا؟ امی کسی را که شما شریک میدانه در پیدایش مخلوقات امر الله شریک میدانه؟ یک اول سوال است، آیا در پیدایش مخلوقات کسی شریک امر الله است؟ نه. این شما میگه که خالق تنها الله است. مشرکین مکه هم قائل بود، امی اهل کتاب هم قائل بود. خیر وقتی که کائنات الله پیدا میکرد کسی امر شریک نیست. خیر بعد از خلق کائنات یک کسی امر الله شریک شوه، او شریک شده نمیتونه. چرا؟ مرحله خلق تیر شد، این نبود، خلق آمده بود دیگه. چطور امر الله برابر شوه، مساوی شوه؟ پس وقتی رتبه اینمی کسی که شما او را امر الله شریک میدانی رتبه از او پایین شوه، چطور قطعی از الله متعال شریک شده بتونه؟ این نمیشه. ولا یتخذ چیستا بعضنا بعضا اربابا، نگیره بعضی ما بعضی دیگرها را اربابا رب. مراد از رب اینجا اینطور است که مطلق اطاعتش میکنی به خلاف چیستا، در مخالفت فرمان الله متعال اطاعت از او را میکنی. یکی اطاعتش بیچون و چرا میکنی، دیسه نمیکنی که این قابلیت داره یا نداره. یک تحلیل و تحریم از او را تو بالکل قبول داری، چیزی را که برات میگه حلال حلال، حرام میگه حرام. از همون خاطر است که دایه 30 سوره توبه زمانی که الله متعال بیان کرد که اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله، گرفتن جور کردن امو علمای خدا که یعنی صفت علم سرش غالب بود، یا عابدای خدا که پیرا و شیخایشان بود، یا را برای خود رب جور کردن. عدی ابن حاتم رضی الله عنه یک صحابی نصرانی بود. اول وقتی که او چی کرد، اسلام آورد، از پیغمبر علیه السلام سوال کرد که یا رسول الله، قرآن کریم ما را میگه که یا علما و پیرای خدا رب جور کرده، ما خود رب جور نکردیم، ما خو اینطور عقیده نداشتیم که وا خالق است، تدبیر امور میکنه. این گپارا چطور الله ما را گفته؟ پیغمبر اسلام گفت چرا؟ آیا اگر براتون یک چیزی را حلال میگه شما حلال عقیده نمیکنی؟ گفت بله. اگر حرام میگه حرام عقیده نمیکنی؟ گفت بله. گفت اینمی رب جور کردن است. پس معلوم شد که اینجا رب معنی است که او را حق تشریع میدی، حق قانونگذاری میدی، حق تحلیل و تحریم برش قائل میشی. وقتی این کار کردی او را رب گرفتی که با تاسف امی موضوع فعلا در معاشره ما موجود است. پیر صاحب فقط امی قدر میگه کمری دختر بسته کردم خلاص بند شد، نکاح حلال است. اما دیگه بر عقیده اینمی مردم حالی نکاح این دختر چی میشه؟ حرام میشه. خیر اینی را مردم میگه که حق قانونگذاری را برای زو دادی، اینمی را حق قانونگذاری میگه. و اینمی حکمتای طاغوتی که چی قوانین اسلام لغو قرار میده و قوانین خود جابجای قوانین اسلام میسازه، دینمی حکم یام داخل است، یام رب گرفتن است. مثلا نعوذ بالله اگر یک حکومت بگوید که ما در عوض
اگر یک زنی که نکاح شده باشه و او زنا بکنه در عوض سنگسار، ما ایره بندیخانه تعیین میکنیم 20 سال. این می رب جور کردن است و هر کسی این را میپذیره، عقیده داره که بله این درست است، نعوذ بالله کافر میشه. چرا؟ به خاطر که حق قانونگذاری را برای از او قائل شد که بله این قانون همی کار میکنه. اینجا پیغمبر علیه الصلاه و السلام اهل کتاب میگه که کلمه برابر در بین ما و شما وجود داره، این کارا را نکنیم، غیر از الله متعال دیگه کس رب نگیریم. فین تولوا فقولوا اشهدوا، اگر یا اعراض کردن یا نمیآیه، تو خود دعوت میدی، این گپی است که مشترک است، اما یا نمیآیه. چرا؟ به خاطر که مردم عناد داره، ضد داره، اصل هدفشان نفاق و جدا کردن ملت است. یا مقصودشان این نیست که راستی به جستجوی حق هستن، دنبال حق میگردن، نه، مقصدشان نیست. این مردم ها فقط ایجاد تفرقه، پراگندگی در بین مردم، شبهات در ذهن مردم انداختن، این مقصدشان است. از همون خاطر حتما یا حاضر نمیشه که نمیشه فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. تو برش بگو که شما شاهد باشه که ما به الله تسلیم هستیم. این دو مطلب داره. یک مطلب است که شما این فکر نکنید که اعتراضا، انتقادا، هیاهویی میپرته، شاید ما یک کمی تنازل بکنیم دیگه این موضوع توحید اعلام بکنیم. نه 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 نه، دعوت توحید، بیان موضوع توحید، قربانی بالای توحید، این چی است؟ بگوی منهج ماست، این هدف زندگی ماست. ما این را به هیچ قیمت قطعا ما گذاشتنی نیستیم، ما این را پیش میبریم. خیر، اگر شما در این فکر باشه که شاید یک روز مسلمان ها خسته شوه بشینه و دعوت توحید نده، نه، این گپ شما شاهد باشه که ما به الله تسلیم هستیم و این کار پیش میبریم. دوم مطلب آیت است که حجت ثابت میکنه که ای مردم، ما خو گفتیم اینمی حق است، رای مشترک بود، نه تو نزا داشتی نه ما، بیایی که با هم یک جا دست به دست بدیم و اینمی کار به اینمی لا اله الا الله بکنیم. اما شما وقتی که حاضر نمیشه دیگه ما خب الله تسلیم هستیم. شما مشاهد باشه کسایی که ما در اینمی طور حالت به الله تسلیم هستیم، حکم الله را میپذیریم، عناد نمی کنیم، ضد نمی کنیم، تکبر نمی کنیم، خود بالا نمی تراشیم، ما به حق تسلیم هستیم. کدام سخن حقی که از دهن تو بره ما برش تسلیم هستیم، ما عناد نداریم. چرا که ما شعار ما تسلیمی به حق است و حق از دهن هر کسی که میبره ولو دشمنم باشه، از دهنش که حق میبره ما برش تسلیم میشه. چقدر یک درس عظیم است. امروز فرقه ها ضرورت به این نیستیم که سر رفع الیدین بحث بکنیم. بیا همین موضوع را چی میگیم؟ همین توحید حق است یا نه؟ بله. شرک بد است یا نه؟ بله بد است. بیا که اینمی کارا بکنیم، کلگی ما دست یکی بکنیم، تبلیغ، تقریر، همه فعالیت های ما و شما به می خاطر باشه. ایره تو میفهمی که اگر کسی مرتکب شرک شوه نعوذ بالله اعمالش کل برباد میشه، الله جنت سرش حرام کرده، سری مشرک. خیر بیا که غمی ملت بخوریم. آلی امی مردم حاضر میشه به می کار؟ نه، قطعا به این کار حاضر نمیشه. چرا؟ توحید اصل نزاع، رفع الیدین بهانه است. بیگاه ما در یک جای بودیم، جر بحث ریاضی بود که عامل نپذیرفتن یک تعداد علما یا عامل همین قدر تشنج جور کردن از این گپا چی است که علما زیادتر تحریک میکنه عوام در این مسائل. یکی از جمله انجینیر صاحب الله خیر بدشه خب تحلیل داشت، گفت بله عامل اصل رفع الیدین عامل اختلاف نیست، عالم اختلاف چیزای دیگه است. او مولوی صاحب، او پیر صاحب دکانداریش بند شده، او مولوی صاحب اون چیزی که سابق برش میرسید دو از بین رفته، آلی حیثیت خود، موقف خود در حالت خطر دیده، چون خود خوب کلان معرفی کرده بود دلسوز دین اما خدمت نکرده، ملت آلی را میشناسه. اگر واقعیت ها را اعتراف بکنه ملت برش میگه که خو مولوی صاحب این قدر سالات تو اینجا تیر کردی، چرا ما را آشنا نساختی با حقیقت دین؟ اینجاست که حیثیت آدم خیلی پایین میاد، به مو خاطر که اینالی موقع دادن نشوه برای فهمیدن مردم که مردم واقعیت را درک بکنه. او اینمی مسائل چی میکنه؟ در زبان میگیره، ایره زمزمه میکنه، ملت تحریک میکنه، وگرنه چی گپ است؟ عالم است. حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم که در مورد نماز است از یک کتاب حدیث به مردم بیان کنه، تشنج کجاست؟ مردم مثلی که به مو سنت خودشان عمل بکنه احترام قائل است، به یک سنت دیگه رسول الله صلی الله علیه و سلم احترام قائل است. اما یه علما به این خاطر که ولی مردم بازم
دینمی ارج مرج باقی بمونه، حتی به گپای تو گوش نمانه. گوش چرا که گوش مون باز تو خو فهمیده میشی. اینجا خیانت اینمی عالم بری تو واضح میشه که عالم در حق ما چقدر خیانت کرده. آن چیزی که سبب نجات حقیقی ما و اساسی ما بود که توحید بودی، تولی را ما را برای ما بیان نکرد. پدرم بابایم وفات کرد، پدرم وفات کرد، مادرم وفات کرد، کاکایم وفات کرد به می عقیده شرکی. اینجاست که یه علما چنبالک بند میکنه، اینمی موضوعات در دمی روی انداخته رویستن. چی گپ است؟ یک آدم میکنه نمیکنه، چی گپ است؟ اگر مراجعه به کتب خود بکنه، کتابایشان میگه پارا گفته. اینطور نیست که گفته که حرام است و هر کس در مسجد کدلت کنیشه. گفته یا افضل اوست یا افضل اوست. این مسائل کلش تفاوت در بین ایست که افضل است یا غیر افضل است، اما اونطور نمیکنه. الله متعال پیغمبر علیه السلام اینمی قسم اهل کتاب دعوت میده و این گپ برش میگه. دعوت با اهل کتاب، دعوت با کفار، کلش فقط سر یک نقطه مشترک نمی بوده که عبادت حق الله است، دیگه کس حق عبادت نداره. ترجمه کردم. همچنان رسول الله صلی الله علیه و سلم با این مضمون نامه های به پادشاهان و فرمان روایان زمان خود مثل خسرو پادشاه فارس بود. امی ایران که فعلا مملکت از پادشاهش به نام خسرو یاد میشد. مقوقس پادشاه مصر بود. پادشاه حبشه، البته پادشاه حبشه دو تاست. یکی او حبشه است که پیامبر اسلام صحابه را روان کرد، اونی بلکه این شخص دیگری بود. حیفر و عیاض دو پسر جلندی که در عمان حکومت میکردند، دوم نامه روان کرده. حوده ابن علی فرمانروای یمامه است، دوم نامه روان کرده. منذر ابن ساوی که در حجر بود، دوم نامه روان کرده. حارس ابن ابی شمر غسانی که فرمانروای دمشق یا سوریه فیلیست، دوم نامه روان کرده. پیغمبر علیه السلام به مختلف نقاط نامه ها را روان کرده. در این جمله اکثر پادشاهان نامه ها را یا احترام کرده یا قبول کرده، اما دو سه پادشاه ها قبول نکرد که یکی پادشاه فارس بود، یکی اینمی مقوقس بود و چیسته دیگه پادشاه حبشم دو وقت چی نکرد یا را قبول نکرده. دیگه منظور چیسته که پیغمبر علیه السلام برای ازی که ملت جمع شود سر یک نقطه مشترک، اختلاف از بین بره، اونمو چیزی که سبب اتفاق و اتحاد ملت میشه، قایم باقی ماندن سر مفهوم و معنای لا اله الا الله که فقط عبادت حق الله متعال است. این را باید همگی بپذیره. در صحیح مسلم بر روایت انس بن مالک رضی الله عنه آمده که رسول الله صلی الله علیه و سلم بر هر جبار یعنی پادشاه نامه فرستاد و ایشان را به سوی که دین الله جل جلاله دعوت نمود. اینم مسئولیت خود پیغمبر علیه السلام ادا کرده. و در روایت ابن عباس رضی الله عنهما وقت رسول الله صلی الله علیه و سلم معاذ رضی الله عنه را به یمن فرستادند، به او فرمودند تو همانا نزد قومی از اهل کتاب خواهی رفت. پیش از وا میری، پس اولین چیزی که آنها را بان دعوت میدهی چیست؟ پرستش الله جل جلاله به یگانگی است. پس باید دانست که کلمه توحید کلید داخل شدن به اسلام است و بدون باور داشتن و نطق کردن آن انسان مسلمان شمرده نمی شود. و اگر کاری انجام دهد که کلمه توحید را نقض کند، پس چنین شخص مشرک و از ملت اسلام خارج خواهد شد. چقدر موضوعات اساسی است که ملت ما باید به قطعش آشنا شود که کی انسان مسلمان میشه. از معاذ بن جبل رضی الله عنه روایت است که معاذ بن جبل رضی الله عنه میفرماید که پیامبر صلی الله علیه و سلم برش فرمود اتدری ما یا معاذ اتدری ما حق الله علی العباد، آیا تو میدونی که حق الله بالای بنده ها چیست و ما حق العباد علی الله و حق بندگان بالای الله چیست؟ قال قلت الله و رسوله اعلم، ما گفتم که الله و رسولش خوب میدانه. اینجا یک نکته و فایده اضافه را ما ذکر میکنم. صحابه کرام در کدام امور گفته که الله و رسوله اعلم؟ امور دو قسم است، یک امور تشریعی است، یک امور تکوینی است. در امور تکوینی صحابی نمیگه که الله و رسوله اعلم، بلکه میگه الله اعلم. چرا امور تکوینی را به انبیاء علیهم السلام نمیدانه تا که الله خبر نده. آیا باران صبا میشه یا نمیشه؟ این امر تکوینی است. و فلانی شخص اولاد پیدا میشه، اولادش میشه یا نمیشه، یا امور تکوینی است. فلانی آدم
نکاح زن برای نکاح پیدا کرده میتونه یا نمیتونه؟ این امور تکوینی است که به کسی معلوم نیست. انبیاء علیهم السلام هم آگاهی نداره. از همون خاطر در این طور مواقع صحابه میگه که الله اعلم، الله خوب میدانه، اما در امور تشریعی پیغمبر میدانه. چرا الله متعال پیغمبر برای بیان تشریع روان کرده. از همون خاطر در اینجا حق الله بالای بنده یک امر تشریعی است. از او خاطر معاذ رضی الله میگه که الله و رسول الله عالم است. این بسیار نکته خیلی باریک است در ذهنتان باشه که گفته الله و رسول الله عالم است. چرا اگر کسی سوال بکنه که الله رسول قطع الله برابر شده این علم، ما میگیم ده علم کلی علم نیست، این ده علم تشریعی است که الله پیغمبر خود خبر داده. از همون خاطر پیغمبر اسلام چی میگه؟ قال فإن حق الله على العباد ان يعبدوا الله ولا يشركوا به شيئا. حق الله بالای بنده هایش است که عبادت الله یک الله را بکنه و هیچ چیزی را شریک به امر الله نسازه. و حق العباد على الله عز وجل الا يعذب من لا يشرك به شيئا، که الله عذاب نده کسی که شرک به امر الله نکرده باشه. مراد از عذاب ندادن در اول است، چی تا آخر است، که یعنی مکمل به طریق دوام عذاب نده. چرا اگر مؤمن باشه، عقیده توحید داشته باشه، گناهش اگر توبه نکرده باشه در مشیت الله قرار داره. اگر الله معاف نکرد مطابق گناهش در جهنم عذاب میبینه، اما آخر الامر چیست؟ پس در جنت میره. این حق است. سری الله خو حق نمی باشه، چرا که حق چیزی واجب و ثابت از جانب کسی دیگری بالای کسی است. سری الله خو کسی حق ثابت نمیتونه. این حق تفضلی یا احسانی میگه. الله خود وعده کرده که من اینی کاره اینی طور میکنم. این خودش بیان کرده که من اینی وعده الله متعال است. سری خود لازم کرده که من اینی کار حتمی کرده نیستم. در اینجا ترجمه را گفتم. پس وقت بنده گواهی دهد بر این که معبودی بر حق غیر از الله جل جلاله وجود ندارد، همانا بر باطل بودن سایر معبودهای ناحقی که غیر از الله سبحانه مورد عبادت قرار میگیرند اقرار و گواهی داده است، چنان که بر خود شاهدی داده است که هیچگاه غیر از الله جل جلاله عبادت نکرده و او تعالی را مخلصانه و حق گرانه میپرستد. زمانی که تو اقرار اعتراف کردی که حق عبادت برای الله است، خود به خود چیزایی که نعوذ بالله بنا حق عبادتش کرده میشه از او لازم میشه انکار که و حق عبادت نداره. و این همان دینی است که الله جل جلاله آن را اسلام نامیده و به گراییدن آن دستور داده است که باید ما اسلام را بپذیریم. هیچ نظام دیگری غیر از اسلام پیش الله متعال قابل قبول نیست. چنان که میفرماید الله متعال چی میفرماید؟ قل انی نهیت ان اعبد الذین تدعون من دون الله. بگوی پیغمبر علیه السلام به مردم بگو که من منع شدم. اصلا این در جواب سوال است. بعضی مشرکین گپ میزد خیر است یک روز خودتون قطما یک چیزی عبادت از همین بوتای معبودای ما خو بکو. پیغمبر علیه السلام میگه عجیب است، این طور شده نمیتونه. این دینه چی نیست که تبدیل و تغییر دهش شوه. من منعش کرده شدم که عبادت بکنم. الذین امو معبودای را تدعون من دون الله، که شما آواز میده، شما وارد فریاد میکنی غیر از الله متعال در وقت حاجات و مشکلاتتان. کی لما جاءن البینات من ربی. و این ترک کردن عبادت غیر الله را و معبودای شما را معموطور نیست که خشک بنابر کدام زد، بنابر کدام عناد امرای شما، بنابر دشمنی امرای شما وارد ترک کرده باشم، بلکه ترک عبادت معبودای باطل شما به خاطر دلیل و سند است که پیش شما آمده، بیانات آمده، دلیل واضح که و حق بندگی را نداره. اوی برالا گپ بود. بتای را که و پرستش میکردن حتی سخن گفته نمیتونست، حتی از خود یک دانه چی پشه و مگس هم رانده نمیتونست. عجیب گپ است. راست موتور میگه و امرت ان اسلم لرب العالمین. من مأمور شدم که تسلیم به ذاتی باشم که کل مخلوقات تربیت میکنه، مالک و متصرفش است. این معبودایی که شما میگی چی؟ مالکی چیست؟ حتی مالکی از خود نیست که از خود دفاع بکنه. این بسیار دلیلی خیلی مستحکم است، خیلی زیاد. چرا؟ امید فعلا در معاشره ما و شما اگر اولیای کرام قبرایش مردم اینقدر تعظیم میکنه و اولیاء را در وقت مشکلات خود صدا میزنه و تو به کسی بگویی که من یار عبادت نمیکنم و صدا نمیزنم، چرا؟ من صدا به ذات میزنم که کلی کائنات در اختیارش است. و این کسایی را که شما صدا میزنی و از خودم دفاع نمیتونه. اگر یک قبر ولی را کسی بکنه ویران کنه شه، در بده شه، هیچ چیز او من نمیتونه.
این سوال وارد میشه. در بعضی جاها همینطور گپا اگر میشه یک چیزی خساره به او طور آدم میرسه. اکثر خساره ها را جنیات میکنه. جنیات خساره میرسانه به خاطر که عقیده مردم سری او آدم سری مو قبر یا سری صاحب قبر پیدا شد که بله والا ای گپ اینی قدر و قیمت داشت. و ای خو یک آیت دیگه میفرماد و ما امروا الا لیعبدوا الله، مامور نشدن اینمی اهل کتاب که فعلا دعوت برشان داده میشه به سوی توحید الله، یا مامور نشده بودن الا لیعبدوا الله، مگر که عبادت یک الله را بکنه. دی عبادت مخلصین له الدین، مراد از دین عبادت است یا دعا، این را خاص کرده باشه برای الله نه برای کسی دیگره. حنفا که مایل به سوی حق باشه، از هر نوع باطل مکمل ترک کرده باشه، یا مامور بودن. و یقیم الصلاة، نماز درست انجام بده، ادا بکنه با تمام شرایطش، خشوع و خضوع هم برا لحاظ بکنه. و یؤتوا الزکات، بدهن زکات. و ذلک دین القیمه، اینمی دین درست و استوار، اینمی دین است. دین استوار اونیست که فقط در اونجا عبادت مخصوصی الله متعال میشه، عبادتی غیر الله نمیشه. پس او کسایی که نعوذ بالله شرک میکنه و کسایی که در حاجتها به غیر الله آواز میده، دین استوار نداره. نظر به شاهدی کتاب الله متعال، قرآن خودش شاهدی میده. این گپی کسی نیست، گپی یک عالم نیست، گپی یک انسان نیست. الله خود میفرمه که کسی که شرک با الله میاره، در حاجتها و در مشکلات خود به غیر الله آواز میده، یا سری دین استوار نیستند. دیگه جای چی میفرمه؟ فادعوا الله مخلصین له الدین ولو کره الکافرون. شما طلب کنی از الله متعال حاجاتتان، مشکلاتتان، عبادت یک الله را بکنی در حالی که کل دین خالص برای الله کرده باشه. اگرچه کفار خو بد میبینه، چرا کفار خوش نداره مسلمان ها موحد باشه، اتکا به یک الله داشته باشه و میگه نه این مسلمان ها پراگنده باشه، حقیقت دینی خود بالکل جاهل باشه. مثل که آلی تلاش از یا به می خاطر است مراکزی که در اونجا شرک صورت میگیره، یا به طریق مستقیم یا غیر مستقیم اکمال میکنه و او را شایع کرده رویست. تلاش میکنه که همین مفکوره ها در بین توده های مردم موجود باشه. علتش چیست که و میفهمه که اگر یا یقینا دین الله را خالص برای الله بگردانه، خود تسلیم نظام الله بکنه، و این نظام الله وادار میسازه که مسلمانان دوستی با کفار نکنه، نرمی رقت کفار نکنه، حتما رای دشمنی رقتش پیش بگیره. و دیگه جای الله متعال چی میفرمه؟ قل یا ایها الناس ان کنتم فی شک من دینی، بگوی پیغمبر علیه السلام اگر هستی در شک، اگر در تردد و شک هستی در مورد دینی ما، مراد از دین امون نظامی که من پیروی میکنم، پیغمبر علیه السلام برای مردم از طرف الله متعال مامور میشه که اعلان بکنه فلا اعبد الذین یعبدون من دون الله. یادتان باشه نظام من اینی طور نظام است که خالص است، معلومدار است، آشکار است. من عبادت نمی کنم امو معبودایی که مردم عبادت میکنه غیر از الله. خیرکیر عبادت میکنه، هیچ انسان بدون عبادت نیست. ولکن اعبد الله الذی یتوفاکم، من امو ذات را عبادت میکنم که شما را میمیرانه. عجیب است. پس ذاتی که شما این معبودایتان که گرفته که سجده برش میکنه، نظر و نیاز میکنه، سالا برش خدمت میکنه، و الله ما که شما را میمیرانه، همین معبودای شما خو مقابله بکنه، همین شما را از مرگ نجات بده، یک چند روز خبرتان عمر داده بتونه دوره. و امرت ان اکون من المؤمنین، من مأمور شدم که من خودم از جمله مؤمن، یعنی این برنامه اول خودم در این عقیده دارم و بعد از دیگران را دعوت میدم. و ان اقیم وجهک للدین حنیفا، من مأمور شدم که من روی خدا، مراد از روی ذات خدا قایم کنم للدین، برای دین حنیفا، در حالی که از هر نوع باطل، از هر نوع طاغوت اعراض کننده و مایل به سوی اسلام باشم، به حق باشم. ولا تکونن من المشرکین، من مأمور شدم، برای من فرمان داده شده که من از جمله مشرکین نشوم، هیچ کسی را با الله متعال شریک نسازم. ولا تدعو من دون الله، من مأمور شدم که برام فرمان داده شده که آواز نده، فریاد نکو بغیر از الله متعال، ما او معبودای را لا ینفعک ولا یضرک، که نه نفع میرسانه اگر سالا بر از وا عبادت بکنی، ولا یضرک ضررم برات رساندن نمیتونه اگر ترک کنیشانه. فین فعلت، ایرا میگه
در تو را میگم دیوال تو بشنو. پیغمبری کار نمیکنه، اما امتی اگر این نمیتور کار میکنه که حقانیت الله معلوم است، وحدانیت الله معلوم است، حق بندگی الله معلوم است، اما تو به غیر الله میری. وقتی که الله پیغمبری خود تهدید میکنه که اگر توی کار کردی فانک اذا من الظالمین، تو از جمله مشرک میشی، ظالم میشی، آل ظالم خو الله سرنگون میکنه. پس وقتی این تهدید الله به پیغمبری خود میکنه، ما تو کیستیم؟ پیغمبر خوی کار نمیکنه، اصلا ما تو را میگه الله متعال که ای بنده، زمانی که حقانیت معبود بدن الله متعال ثابت میشه، پس چطور شده میتونه تو از راه دیگری پیش میشی و او را عبادت میکنی؟ اینجاست که خلاصه درس ما چند چیز برای ما آمد. لا اله الا الله یعنی معبود بر حق جز الله متعال نیست، دیگه کس نیست. یک تا پرستی یا توحید تحقق نمییابد مگر با دوری جستن و اجتناب نمودن از شرک. تا وقتی که شرک موجود باشه توحید جابجا نمیشه. سوم، هدف و غایه‌ای که به خاطر آن آفریده شدیم، الله ما را پیدا کرده خلق کرده چی است؟ همان عبادت کردن کیست؟ الله یکتا و بی همتاست، که یک عبادت به الله بکنی. دیگه کسی که به جز الله تعالی چیزی دیگری را میپرستد کافر و مشرک است. این کلش از آیات ها استنباط شد. همه پیامبران علیهم السلام اقوامشان را به چی دعوت داده؟ اول دعوتشان به یک تا پرستی و دوری جستن از شرک دعوت دادن. دیگه اساس دعوت پیامبر گرامی ما رسول الله صلی الله علیه و سلم به سوی توحید بوده. در قدم اول قوم و خویشاوندان خویش را به آن دعوت دادن، همچنان به بادشاهان فرمانروان نامه فرستادن و ایشان را به عبادت الله سبحانه به یگانگی دعوت نمودن و یاران خود را دستور دادن تا اولین چیزی که مردم را به آن دعوت میدهد چیست؟ بگه توحید و یک تا پرستی است. از درس ما این نکته ها بود. توحید و یک تا پرستی حق الله متعال بر بندگان است، حقیش است. کسی که الله متعال را به یگانگی نمی پرستد چون این شخص مسلمان شمردن نمیشد، هرچند ادعای مسلمانی هم میکنه. این گپا تنها گپا نبود، بلکه این در حقیقت معنا و مقاصدی چی بود؟ آیات های قرآن کریم بود که برای ما بیان شد. پس وقتی معنای لا اله الا الله اینقدر اهمیت داره که فهمیده شود، چرا ما تلاش نکنیم معنای مفهوم زیرا نفهمیم؟ خود تاسف است که در دیار ما علمای ما گاهی هم همین مردم بیچاره و مظلومه این معنا و مقصد بیان نکرده. الله متعال توفیق بده که ما و شما همه این کتاب عام بسازیم، در دسترس کلگی قرار بدیم که بدانن که لا اله الا الله چی مطلب داره. و صلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. مطهر افتخاری کبیر حسب امت یعنی محمد، ارمغان محمد حسن حسان محمد، لقد اعجب العالم عظیم شان محمد. هدایت شو عالم تد قرآن پو بدرگا، جبرائیل بی همیشو پخوا کتابیدا، با یک دم از لوح محفوظ نجمن نجمن بما، نازل شده این کلام به محمد رسول الله. إنا نحن نزلنا إنا له لحافظون، این معیار شرافت حسب قرآن محمد. ارمغان محمد حسن حسان محمد، لقد اعجب العالم عظیم شان محمد. د کعبه لشاوخوان تورتا ولوبوتان، هر انسان به جوړ کړي خدای لخپل خپل ځان. حين كإن رسالتي محمد آمد ظهور، وحدانيتي الله قريف در دلها تقرور. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب،
ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. نور ایمان آفرید در شبی تاریک بنگر ماه تابان آفرید با ملائک گفت آن دم آدمی را سجده کن توق لعنت در جهان از بهر شیطان آفرید آن خداونده که در دل نور ایمان آفرید. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يدع مع الله الها آخر لا برهان له به فانما حسابه عند ربه انه لا يفلح الكافرون. درس اول ما شما در کتاب معالم الدین در مورد اهمیت کلمه شهادت بود. کلمه که توسط از او انسان در دایره اسلام داخل میشه. هر شخصی که ظاهرا به این کلمه شهادت آمدن بکنه امی کلمه را به زبان خود بخونه او در اسلام داخل میشه، خونش محفوظ میشه و نفسش محفوظ میشه، مالش محفوظ میشه، در حکم مسلمان شمرده میشه. بعد از او دیده میشه که آیا استقامت سر دین داره یا نداره، التزام به توحید الله متعال داره یا نداره، تعلیمات اسلام عمل سرش میکنه یا نمیکنه. تا وقتی که چیزی مناقضی که در ظاهر نقض ایمان اسلام میکنه از این دیده نشده باشه اینمی مردکه در جمله مسلمان ها داخل است. پس کدام چیزی که برای مسلمان است برای ازیام است و کدام عهده که بالای مسلمان است سر ازیام اما عهده است. در اینجا عالم معنای کلمه لا اله الا الله را برای شما بیان میکنه. اهمیت این موضوع یا کلمه شهادت برای ما واضح شد که پیغمبر علیه السلام خصوصا در حدیث جبریل امین زمانی که آمد از پیغمبر علیه السلام سوالا را در مورد اسلام، ایمان و احسان شروع کرد. اولین سوالش در مورد اسلام بود، اما اولین رکن اسلام عبارت از کلمه شهادت بود. پس از او خاطر هر کسی که در دایره نظام الهی داخل میشه ضروری است که این کلمه را بخوانه و معنا و مقصد کلمه را بدانه. تا که معنا و مقصد کلمه را ندانسته باشه محض گفتن به مثل توتی واری هم کفایت نمیکنه. کلمه که ما و شما میخوانیم و داخل دایره اسلام میشیم دو جمله داره، یکیش لا اله الا الله و دیگیش محمد رسول الله است. مؤلف رحمه الله در اینجا معنای و مفهوم امی لا اله الا الله را اول بیان میکنه و بعد از او معنای یا مقصد محمد رسول الله را دوم بار بیان میکنه. اینمی فهمیدن لا اله الا الله امر خیلی بزرگی است، هر کس درک نمیتونه. اگرچه معنای ظاهری از این آسان است، لا اله نیست سزاوار یا لایق بندگی غیر از الله، مثل که در اینجا براتان گفته هیچ معبود سزاوار عبادت و پرستش نیست مگر الله جل جلاله. و کلمه اله یعنی معبود. در لغت عربی کلمه اله معبود میگه. اله مصدر است، فعال به معنای مفعول است، یعنی به معنای مألوه است. معبود مثل که لباس به معنای ملبوس است. اله یأله به معنای عبده یعبدو میه. پس اله معنایش معبود است، ولی هر معبود هر کسی که پرستشش میشه اله است. اله دو قسم است، یکی باطل است یکی حق است. زمانی که ما شما در کلمه میخوانیم که لا اله مطلق معبود نفی نمی کنیم که نیست معبود، یعنی او ذاتی که او کسی که عبادتش کرده میشه. دنیا پر است از چیزایی که عبادتش کرده میشه، حتی سنگ و چوب مردم عبادت میکنه، بت‌ها را عبادت میکنه. پس از او خاطر ضروری است که اینجا میگیم لا اله معبود بر حق، کسی که لایق بندگی باشه لایق پرستش باشه نیست. الهه باطل خو خیلی زیاد است، مردم از خود جور کرده لیکن حق عبادت نداره، مستحق عبادت نیست.
بجز از کی؟ الله متعال. آلی این جمله ما چند چیز داره برای ما بیان میکنه. پس هر چیزی که بجز الله جل جلاله عبادت شود، عبادت آن باطل و مردود است. صحیح است که اگر چیزای دیگر عبادتش میشه غیر از الله متعال، دیگه یا اله حق نیست و اینمی عبادت از یا نادرست و ناجایز است، باطل است. چرا باطل است؟ به خاطر که یا مستحق عبادت نیست و هر کسی که غیر از الله جل جلاله چیزی دیگر را می پرستد مشرک و کافر است، چنان که الله جل جلاله می فرماید. تقاضای لا اله الا الله و معنی و مفهومش امیست که غیر از الله متعال کسی دیگر حق عبادت نداره که برش عبادت شوه. اگر در دنیا کسی غیر الله را عبادت میکنه، این عبادت باطل، به خاطر که حقش نداره، سند نداره، دلیل نداره. دومیست کسی که همی کار انجام میده، این آدم مشرک و نعوذ بالله کافر شمرده میشه. چرا؟ به خاطر که حق عبادت از الله متعال بودی، گرفت نعوذ بالله غیر الله را عبادت کرده. دلیل سری گپ موجود است. اگر کسی غیر الله را پرستش کنه، عبادتش بکنه، این آدم مشرک و کافر است و مقتضای لازم اینمی لا اله الا الله اینمیسته که انسان غیر از الله دیگه کسی عبادت نکنه. بله، سوره مؤمنون آیه 117 در اینجا مؤلف رحمه الله من حیث دلیل آورده که هر کسی که غیر الله متعال عبادت میکنه او از دایره اسلام خارج و او مسلمان شمرده نمیشه. علت چیست؟ علت است که ای تا آلی را سر مفهوم لا اله الا الله عمل نکرده، معتقد نیست. و من یدعو مع الله الها آخر لا برهان له به فانما حسابه عند ربه انه لا یفلح الکافرون. و هر کس جز الله معبود دیگری را فرا بخواند، مراد از فرا خواندن است انسان وقتی دوچار مشکل میشه یا کدام حاجت برش پیدا میشه، آواز میده به سوی امو ذاتی که عقیده داره که این مشکل مرا حل میتونه، آواز میده به او ذاتی که امی حاجت مرا روا کرده میتونه. پس هر کسی امیتوری فریاده و امیتوری صداره به غیر از الله متعال به کسی دیگری بزنه، چی میشه؟ که هیچ دلیل بر حقانیت آن ندارد. ببینی آیت قرآن کریم این گپ برای ما واضح میسازه که اگر کسی به کسی دیگری فریاد میزنه، آواز میده برای پورا کردن حاجتش یا دفع مشکلش، لیکن دلیل و سند نداره و همه معبودای باطل دلیل و سند نداره. چرا؟ او صفاتی که معبود مستحق عبادت شمرده میشه، او صفاتی که معبود لیاقت عبادت داره که باید بر عبادت شوه، امو صفات در غیر الله در کسی دیگری موجود نیست. هر کسی که هر ذاتی که عبادتش کرده میشه باید صفات الوهیت داشته باشه. صفات الوهیت در قرآن کریم ذکر شده، البته مرجع تمام صفات الوهیت به دو صفت می آید. یکی اقتدار و مالکیت، تصرف، که سری هر چیز مالک و مقتدر الله متعال است. و دوم علم محیط، علم محیط که سری هر چیز علم داره و اردو صفت الله متعال در آخرین آیت سوره طلاق جمع کرده و اونجا ذکر کرده. حقیقت فهمیدن این دو گپ که اینی صفات الوهیت است که علم محیط و متصرف کامل یا کارساز برش بگیم، هر نوع کارسازی ای حق الله متعال است، کسی دیگری را نداره، کی نداره حق عبادت هم نداره. الله متعال در این آیت امی موضوع را پیش میکنه و می فرماید که هر کسی که فریاد میزنه به غیر از الله متعال به معبود دیگری که به گمان خودش معبود است وگرنه او معبود نیست. چرا؟ معبود او کسی را میگه که صفات الوهیت داشته باشه. از او خاطر میگه لا برهان له به، که دلیل یا حجت برای ای آدم نیست به اینمی معبود جور کردن امی هر چیزی که هست. فانما حسابه عند ربه، یقینا حساب ای مردکه پیش پروردگارش است، با الله است. برای شناخت و معرفت الله متعال و شناخت و معرفت عبادت و شناخت و معرفت ای گپ که معبود کی است، الله متعال بسیار دلایل ذکر میکنه در قرآن کریم. اما ای آدم بعد از این بازم نعوذ بالله غیر الله را آواز میده، الله قطعش حساب داره. از او خاطر بعد از میگه انه لا یفلح الکافرون. قانون عمومی الله متعال است که رستگار و در مقصد نمیرسه کسی که کافر است.
کافر به خاطر کافر میگه که انکار از نعمت بزرگ کرده. اون نعمت بزرگ چیست؟ عقیده توحید. توحید نعمت بزرگ است در زندگی انسان و این مرد که می عقیده را انکار کرده، ناشکری کرده، ناسپاسی کرده، نپذیرفته. از این آیت بر ما واضح شد که غیر الله متعال هر کسی در حاجت خود، در مشکل خود آواز میده، این آدم مشرک و کافر گفته میشه. چرا؟ به خاطر که لا اله الا الله مقتضایش، ضرورتش اینمیسته که تو باید غیر الله را معبودی بر حق نپنداری، نشماری. اگر کسی دیگری را اینطور میشماری، باز دیگه معنا و مفهوم لا اله الا الله تحقق پیدا نمیکنه، به وجود نمیاد. از همون خاطر چی میشه؟ ای مشرک میشه. پس عبادت نمودن و معبود قرار دادن غیر الله، معبود قرار دادن غیر الله حرام مطلق و ناجایز است. چی این معبود؟ آلی هر کسی که باشه من دون الله کلگی قطش در زیر شامل میشه. کدام؟ چی امی معبودی که غیر مستحق عبادت نیسته و غیر الله متعال است، نبی یا رسول باشد یا فرشته مقرب که خیلی قرب و نزدیکت با الله داره و یا ولی از اولیاء باشد و یا درخت و یا سنگ و غیره باشد. هر چیزی که باشد غیر از الله متعال اگر کسی را پرستش میکنه، نعوذ بالله، ای معنا یا حقیقت لا اله الا الله را در وجود خود نآورده. زیرا الله جل جلاله همه مخلوقات را خاص برای عبادت خود آفریده است و این حقی است که تنها الله سبحانه مستحق آن می باشد، طوری که می فرماید کل مخلوقات خود الله متعال برای ازی پیدا کرده که عبادت الله را بکنه. پس مستحق عبادت تنها الله است. دلیل سوره زاریات آیه 56 به دلیل آورده و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. ما پیدا نکردیم جن و انس مگر برای عبادت. لیعبدونی است اصلش، به خاطر که عبادت مرا بکنه. یا متکلم در اینجا محذوف است، کسری نون دلیل بالای اونمو چیسته یا است. معنایش اینطور است که ما پیدا نکردم جن و انس مگر به خاطر ازی که عبادت مرا بکنه، عبادت تنها مرا بکنه. از امو خاطر است که ابن عباس رضی الله عنهما در تفسیر ازی میگه الا لیوحدونی، مگر پیدا کردن به این خاطر که مرا واحد بدانه. مطلق عبادت کردن الله کافی نیست. یک آدم عبادت الله را میکنه لیکن دیگه کس مستحق عبادت میشماره، عقیده داره که دیگه کس حق عبادت داره، با وصفی که عبادت الله را کرده رویست، باز هم آدم مشرک است، یا آدم مؤمن شده نمیتونه. تا وقتی که خصوصیت عبادت قائل تنها برای الله شود که نمی عبادت حق خاصه الله متعال است و لیعبدون امی مفهوم و امی مقصد ارائه میکنه. و میفرماید دیگه جای دلیل دیگه، سوره که ما دائم میخوانیم و او را به نام سوره اخلاص یا سوره که در او تعریف الله متعال شده، معرفت الله متعال در این سوره برای ما بیان شده. قل بگوی پیغمبر علیه السلام هو الله احد، امی الله یکی است. هو الله، اینجا الله به معنای الله یگانه یکتاست. در چی چیز یکتاست؟ در عبادت، در معبود بودن یکتا است. الله متعال در که معبود است تنهاست، هیچ کسی در اینمی معبود بودن شریک نیست، همتا نداره. و یک معنای قل هو الله امی معبود است، احد که یک و یگانه است، کسی دیگری معبود شده نمیتونه. اینم دلیل آورده. و در موضوع دیگر میفرماید سوره بقره 163 و الهکم اله واحد، معبود شما ذاتی که قابل پرستش است، ذاتی که قابل بندگی هست که تو بندگی به او بکنی، پرستش یزور بکنی. اله واحد، یک الله متعال است. دلیل این دعواست، دلیل طلب داره. خود الله دلیل تیر میکنه لا اله الا هو، نیست لایق پرستش و بندگی غیر از الله متعال، به خاطر که هو الرحمن، امی الله مهربان است، یعنی دهنده نعمتای بزرگ است یا نعمتای عام است. الرحیم دهنده نعمتای خاص است. دو قسم نعمتای الله متعال داره، یکی نعمتای عام است، نعمتای عام او را میگه که مسلمان کافر کلگی را میده. یکی نعمتای خاص است مثل هدایت، توفیق ایمان، این هدایت خاص است، این دهنده اردو نعمتای الله متعال است. البته نعمت خاصش فقط برای مؤمن میده، اما نعمت عامش مؤمن و کافر کلگی را شامل است. در اینجا الله متعال برای اثبات ازی گپ که عبادت حقی تنها الله است، از کس دیگری نیست، به دلیلش فقط دو صفت الله را ذکر کرده که یکی رحمان و یکی رحیم بودن است.
یک کمی در امیجا یک کمی تشریح میکنم، به خاطر که در ذهن ما بشینه که الله متعال در سوره فاتحه هم در دلیل از اینکه میگه الحمدلله کل صفاتای کمال مخصوص الله است، در دلیلش امی گپ میاره که رب العالمین، به خاطر که الله تربیت کل مخلوقات کرده، الرحمن الرحیم. بعد از در دلیلش آورده که دهنده نعمتای عمومی و نعمتای خصوصی الله متعال است. یا الرحمن بی نهایت مهربان است که مهربانی از او فرا گرفته کل کائنات و مخلوقات، و الرحیم دهنده نعمت خاص است و یا لازم است امین نعمت دائمی داده رو ایسته، اینطور نیست که یک وقت بده دیگه وقت نده. با وصف ازی که بعضی علما میگه رحمان تعلق به دنیا داره، رحیم به آخرت داره، یعنی مهربان در دنیا بالای کلگی و رحم کننده در آخرت تنها برای مؤمنا، یا چی است؟ یکی از جمله معانی رحمان و رحیم است. کل این معناها کلش درست است. تنها اینجا رحمان و رحیم یک کمی تشریح کنیم. ما اگر در کائنات هر چیز میبینیم آثار رحمت الله متعال است. وجود خود میبینیم آثار رحمت الله است، کائنات میبینیم آثار رحمت الله متعال است. وقتی الله در دلیل ازی که ما دارنده صفت کمال مستم الله متعال میگه، و اینجا میگه که حق عبادت تنها حق ما است به خاطر که رحمان است. یک شخص دیگری را بر ما نشان بده که یک ذره را پیدا کرده باشه، از عدم به وجود آورده باشه، نه ملک، نه پیغمبر، نه جن، نه انس، نه هیچ کسی پیدا نمیشه. پس میبینیم که کل کائنات اثر رحمت الله متعال است. در این صفت هیچ کسی با امر الله متعال شریک نیسته که نیسته. خیر حق عبادت هم کیسته؟ برای الله متعال است. از او خاطر اینجا میگه که هو الرحمن. ما ببینیم که رحمت الله چقدر گسترده است. الله متعال در کل دنیا، در کل مخلوقی خود از 100 جز رحمت یک جزش در دنیا روان کرد. یک جز رحمت خدا الله متعال در دنیا روان کرده و با کل مخلوقات تقسیم کرده. مادری که سر طفل خود ترحم و شفقت داره، یکی از جمله چیست؟ آثار رحمت الله متعال است. آیا کسی دیگری به مثل الله شده میتونه در این صفت؟ کلا، قطعا شده نمیتونه. از او خاطر دلیل شد بالای ازی که مستحق عبادت تنها و تنها الله است. و می فرماید در سوره مومن آیه 65 الله متعال این دیگه دلیل بالای ازی. مؤلف رحمه الله این دلایل ذکر میکنه که مستحق عبادت تنها الله است، و این در حقیقت اینمی آیات تشریع لا اله الا الله است، تفسیر لا اله الا الله است. کلمه که ما شما بسیار چیسته ساده و بسیط تلفظ میکنیم، میگیم لا اله الا الله. تفسیر ازی، تشریع ازی اینمی آیاتای قرآن که خواندیم در حقیقت لا اله الا الله را بر ما تشریع میکنه. چرا؟ اونجا دعوا بود که غیر از الله دیگه کس حق عبادت نداره. در این آیاتا بر ما ثابت میکنه که بله غیر از الله دیگه کس حق عبادت نداره. در اینجا میفرماید هو الحی، امی ذات زنده هست دائم که هیچ فنا سرش نمیاد. پس در صفت حی بودن یکی کدام مخلوق دیگری به امر الله شریک شده میتونه؟ نه ملک، نه پیغمبر، نه کدام ولی، نه کدام کسی دیگره. پس اعتماد سری او ذاتی که همیشه پاینده و زنده سری زو بکار است. از او خاطر میگه لا اله الا هو، نیست لایق پرستش و بندگی بجز از او. فدعوه، زمانی که غیر از الله متعال حی دائمی کسی نیست و حق عبادت کسی نداره، دعا یا طلب کردنم عبادت است. طلب کردن، خواستن عبادت است. از او خاطر دعا هو العبادت در حدیث که میه که دعا عبادت است، عین عبادت است. پس عبادت حق الله است، پس دعا از کی خواسته شود؟ آیت قرآن برات میگه فدعوه، طلب کنی از الله متعال مخلصین له الدین، در حالی که خالص کننده باشه برای الله دین. اینجا مراد از دین امی دعاست، امی طلب کردن است. امی طلب کردن خاص برای الله کرده باشه. دی طلب کردن کسی دیگری را شریک نسازه. مقتضای لا اله الا الله نمیست. چرا غیر از الله از دیگه کس آواز نده؟ الحمدلله، کل صفاتای کمال برای الله است، به خاطر که رب العالمین تربیت کننده کل مخلوقات الله است. تربیت دو قسم اسباب برای خود میخواه. یکی اسباب تربیت برای کسی پیدا کردن، یکی سلیقه استفاده از او اسباب کردن. نعمتایی که الله پیدا کرده یا اسباب تربیت است. چی رقم از این استفاده کنیم؟ ما را الله متعال فهم داده، تعلیم داده،
یام از جمله چی است؟ اسباب تربیت است. اینی تربیت الله کرده. ما میبینیم طفلی که نو از مادر تولد میشه، دمو آن واحد سینه مادر میچوشه. امی تعلیم کی داده؟ امی تعلیمه. چوچه مرغابی به ما جردی که از مادر چی میشه؟ از تخم میبرایه، میبینی که آب بازی را یاد داره. این تعلیم کی داده؟ اینی را میگه تعلیم فطری. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. و ذاتی که اندازه کرد هر چیزه، وجودشه، زندگیشه، و بعد از او هدایت برش کرده. تمام مخلوقات الله هر چیز در کدام وظیفه که الله پیدا کرده بود دمو طرف حرکت میکنه. همین تعلیم کی داده؟ آیا کدام ملک داده میتونه؟ پیغمبر داده میتونه؟ ولی داده میتونه؟ جن یا انس داده میتونه؟ کلا قطعا نمیتونه. پس حق عبادت از الله متعال است. حالی شما بگویی که وقتی اینجا آیت قرآن برای ما میگه ترجمهش اوست زنده هیچ معبودی به حق جز او نیست، پس او را به فریاد بخوانید. زمانی که مشکل براتان پیش میشه، حاجتی براتان پیش میشه، به الله پیش کنید و عبادت را خاص او بدانید. مراد از عبادت اینجا همین دعاست. سپاس و ستایش الله را سزاست، یعنی لایق است که پروردگار جهانیان است. این دلیلی شد پروردگار الله است، تربیت تو را الله میکنه. آن چیزی که تو نیاز داری از اسباب تربیتیت است، از الله بخوا. اینا رو قطعی آیت چی کنیم؟ اما کسایی که لا اله الا الله را میگه اما بعد از او آواز به غیر الله میده، مشکل خدا از غیر الله میخواه، حاجت خدا به غیر الله پیش میکنه، میگه مشکل ما از اون ناحیه پوره شود. چطور؟ این مردم ها اعتراف به لا اله الا الله داره؟ مقصد لا اله الا الله را میدانه؟ نمیدانه. این است معنا و مفهوم توحید و یکتاپرستی. زمانی که ما میگیم که اولین رکن دین ما و اولین امر مهم دین ما موضوع توحید است، یعنی یکتاپرستی الله متعال، که تنها الله متعال مستحق آن است، که عبارت از یکتا دانستن الله سبحانه در پرستش و عبادت است. در عبادت و پرستش غیر از الله متعال دیگه کسا در پرستش نگیری. پس غیر از الله واحد و بی همتا هیچ کس و هیچ چیزی دیگر شایسته عبادت نیست. و به خاطر تحقق یافتن یکتاپرستی که در عبارت کلمه لا اله الا الله خلاصه می شود، الله جل جلاله همه پیامبران علیهم السلام را به سوی بشریت فرستاد. الله انبیاء علیهم السلام روان کرده. برای کدام مقصد؟ چی مقصد داره که انبیاء آمده؟ البته انبیاء مقاصد زیادی دارد، خود در ضمنش مهمترین مقصد انبیاء علیهم السلام جابجا کردن، مستحکم کردن اینمی مفهوم و مقصد لا اله الا الله است. مفهوم مقصد لا اله الا الله بود که حق عبادت برای الله است، کسی دیگری حق نداره. پس وقتی یا آیات را میخوانه شما خود عالی تحلیل کنه. این مردمای بیچاره ما که رفته رایستن، کسی در دامن یکی میفته سجده کرده رایست، کسی در دامن دیگه، کسی حاجت خود از یک قبر بخواه، کسی از دیگه. چه قسم این مردم اعتراف بکنه که من مسلمان هستم و لا اله الا الله را میخوانم؟ مشکل امروزی ما که ما و شما گریبان ما را گرفته اینمیسته که مردم ما لا اله الا الله را میخوانه. شکی داری نیست که طفل ما لا اله الا الله را میخوانه، اما مقصد لا اله الا الله را فهمیده که مقصد لا اله الا الله چی است. چقدر مهم است که الله انبیاء علیهم السلام به خاطر تحقق همین گپ روان کرده. سیکو چنان که میفرماید در سوره انبیاء آیه 25 و ما ارسلنا من قبلک من رسول، روان نکردیم پیش از تو ای پیغمبر علیه السلام هیچ پیغمبری را الا نوحی الیه، مگر ما وحی کردیم به سوی پیغمبر. چی را برش وحی کردیم؟ کدام چیز، کدام موضوع را به مردم بیان بکنه، به مردم تعلیم بده، به مردم اعلان بکنه. اینمی گپه که انه شان سخنیست لا اله الا انا، به مردم بفهمانه، تعلیم بده، اعلان کنه که نیست لایق پرستش و بندگی الله متعال میفرمه بجز از ما. پس وقتی که غیر از ما کسی دیگری معبودی بر حق نیست و لایق پرستش نیست، فعبدونی، مرا عبادت بکنی، نه کسی دیگری را. اینجاست که عبادت خاص شد برای الله. عبادت چی مفهومی داره؟ هر قول و عملی که شایسته و پسند الله متعال باشه عبادت است. نظر عبادت، دعا عبادت، نماز عبادت، سجده عبادت، تلاوت قرآن عبادت، قربانی عبادت، ذبح عبادت، کلش عبادت و این کلش خاص است برای الله. اما ما میبینیم که کلی از این نعوذ بالله به غیر الله میشه، سجده به غیر الله میشه، رکوع به غیر الله میشه، قیام میتور استاده بر چفک به غیر الله میشه،
سرود ملی گفته میشه مردم فرد میخیزه. این قیام برای چی است؟ چرا برای ازو میشه؟ نظر به نام های مختلف میشه، نظر بیبی، نظر سخی، نظر پیر، نظر فلان، نظر فلان، نظر حسین رضی الله عنه، مختلف نام ها گذاشته شده. و دعا که عبادت است ایام از غیر الله خواسته شود. ذبح به نام غیر الله میشه، سر قبرا حیوان ذبح میشه. خیر این مردم خود لا اله الا الله را گفته، اما مطلبش فهمیده؟ نه، مطلب نفهمیده. از او خاطر انبیاء علیهم السلام الله متعال به می خاطر به می مقصد روان کرده. این موضوع را انبیاء علیهم السلام اینطور نکرده که چند سال پټ کرده باشه، پنهان کرده باشه، قطعی مردم مدارات و همنشینی و انس و الفت گرفته باشه به خاطری که مردم یک دم از پیشش نفرت نکنه. بعد از این موضوع را بیان کرده باشه. در روز اولی که وحی سر پیغمبر آمده، پیغمبر خسته این موضوع را اعلان کرده، یعنی موضوع را بیان کرده. اینطور نکرده که مردم نه مردم نفرت داره باید ما بیان نکنم. پیغمبر علیه السلام در سر کوه صفا بالا نشد، تمام قومای خود صدا نکرد، برش نگفت که اگر ما میالی بگویم که طرف دشمن حمله داره شما گپ مرا تصدیق میکنی یا تکذیب؟ گفت نه، گاهی هم ما در تو کذب دروغ ندیدیم که تو دروغ گفته باشه، بالکل تصدیق میکنیم. گفت من از او عذاب الله متعال شما را میترسانم که دامن تا را میگیره اگر توحید الله را نپذیرفته. ابی لهب برش نمیگه ای جماعتنا لهذا تبا لك، تو ما رو جمع کردی به این هلاک شوی نعوذ بالله. ابو لهب برادرزادی خود نمیگه که تو ما رو به می جمع کردی؟ پیغمبر در روز اولی اعلان کرده. ما مردم مسلمان هم هستیم، دعوای دین اسلام هم داریم، پدر اجداد بابای ما مسلمان تیر شده، دولت هم اسلام در تذکیر ما اسلام نوشته است، اما عالم ما موضوع توحید بیان کرده نمیتونه، تشریح کرده نمیتونه. کدام بود؟ چقدر ما و شما این عمر ما تیر شد، آیا کدام وقت کدام عالم ما همین موضوع لا اله الا الله را برای ما تشریح کرده که لا اله الا الله چی مقصد داشت، چی معنا داشت، چی مطلب داشت و چه قسم ما عقیده داشته باشیم، چه قسم مفهومی از را بدانیم؟ مشکل در این نمیجه است. ملت دین دوست داره، ملت دین بسیار محبت قطش داره، اما کسی برش بیان نکرده. این بیچارا که نعوذ بالله چاهای هلاکت افتاد از دست نفهمیشان پیش مردم. امو مراکزی که فعلا مراکز نعوذ بالله گمراهی است، پیش مردم امو مرکز دین معلوم میشد. میگیرم اینجا دین است البته، لیکن دمو مرکز دین لا اله الا الله را مقصدش کس نمیفهمید، بلکه دمو اینجا هم براتون آواز داده. خود پیر صاحب برات میگه که صورتی مرا بیار، در مشکل مرا آواز بده، خلاص در کاغذ تاپه شدگی برات میداد که یا شیخ عبدالقادر جیلانی شیئا لله، ای شیخ عبدالقادر جیلانی یک چیزی را بر روی الله بده برام. الله را سفارشی جور میکردی، دادنی را شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله را مقرر میکرد. این دونمو مراکز مردم به خاطر تعلیم دین میرفت، میگفت که والا مرکز دین است، حالا که دین نبوده. اینی مسئولیت بود. پس آلی ما اهمیت اینی کتابه، این و ضرورت ما و شماست، این وظیفه و مسئولیت ما و شماست که در خانه خود تعلیم میدین، یکه صفه و تمام اهل اولاد خود که معنای لا اله الا الله را خود بفهمه، مسلمانی واقعی جور شود. چرا نعوذ بالله در راههای غلط برود؟ موضوعی که انبیاء علیهم السلام از روز اول اعلان میکنه، آشکارا اعلان میکنه، هیچ پنهان بودن پادش وجود نداره. ترجمه کردم. و در موضوع دیگر چنین میفرماید، سوره نحل آیه 36، ولقد بعثنا فی کل امه رسولا. الله میفرماید ما روان کردیم در هر جماعت یک پیغمبره. برای چی روان کردیم؟ چی پیام داره به مردم؟ کدام ذمه‌واری از جانب الله متعال آورده که به مردم اعلان میکنه ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت؟ پیغمبران به امت خود، به مو گروهی که الله روان کرده برایشان، برای از اعلان میکنه که عبادت یک الله را بکنی. واجتنبوا الطاغوت، تنها عبادت الله کافی نیست تا وقتی که اجتناب از طاغوت نآمده باشد. طاغوت هر آن چیزی که بغیر الله پرستشش به طریق ناحق میشه و او به مو عبادت راضی باشه، طاغوت است. طاغوت هر آن چیزی میگه که سبب طغیان و سرکشی تو میشه، از حدود تو را میکشه. پس عبادت غیر الله متعال که او سرش راضی باشه
و تو غیر الله را به ناحق عبادت کرده رو را طاغوت میگه. انبیاء علیهم السلام طاغوت گفته نمیتونیم. چرا که انبیاء علیهم السلام به عبادت خود راضی نیستن که مردم عبادت از او را بکنه. اما او کسی که مردم برش سجده میکنه، چارغوک برش میره و خوش آمست، اگر نکردی بیادب آمستی تو را از مجلس هم میکشه، این طاغوت است. اصطلاح قرآن کریم است. تا وقتی که انکار سریرمی طاغوت نکردی، ایمانت تحقق پیدا نکرده، ایمانت موجود نشده، ایمان ثابت نیست. آیت قرآن کریم است. پیغمبران همینطور میگه اعبدوا الله، عبادت یک الله را بکنی و اجتنبوا الطاغوت، از طاغوت اجتناب کنی. دی عبادت کسی دیگر حق نده، نه سجده را، نه نذر را، نه هیچ چیزه. هیچ چیزه بغیر الله به کسی دیگر قائل نشوی از عبادت. از او خاطر میگه الله جل در قرآن کریم داستانهای پیامبران و اقوام آنها را بیان نموده است که اولین دعوت پیامبران به سوی عبادت الله به یگانگی بوده است. دعوت انبیاء علیهم السلام در قرآن کریم سر ما و شما واقعات میآید. اول دعوتشان به است که الله را پرستش کنید تنها. همچنین عاقبت مؤمنان را که دعوت پیامبرانشان را لبیک گفتن، یعنی قبول کردن، و عاقبت مردمان سرکش که فرستادگان الله را الله جل جلاله تکذیب نمودند و با او تعالی شریکان قرار دادند که هیچ دلیل و برهان بران نداشتند را نیز بیان داشته است. قرآن کریم امی واقعات و حوادث انبیاء علیهم السلام برام بیان میکنه و بر ما واضح میشه که در مقابل پیغمبران علیهم السلام دو طایفه بودن. یک طایفه کسانی بود که دعوت انبیاء را لبیک گفته قبول کرده و یک طایفه مردمایی بود که سرکشی میکرد، دعوت پیغمبران را تکذیب میکرد. بله موجود است. کدام داستان شروع میکنه؟ الله جل جلاله میفرماید لقد ارسلنا نوحا الى قومه، یقینا ما فرستادیم نوح علیه السلام به سوی قومش. اولین شخصیتی که دعوت داده دعوت به سوی توحید الله داده نوح علیه السلام است. چرا؟ تا نوح علیه السلام، تا زمان نوح علیه السلام مردم به یک دین بودن، ضرورت پیدا نمیشد که کسی را دعوت میدادی. کل یک دین قبول کرده بود، شرک پیدا نشده بود، مزخرفات پیدا نشده بود. در زمان نوح علیه السلام شرک پیدا شده و نوح علیه السلام اولین پیغمبری است که دعوت به سوی توحید الله میده. از او زمان الله متعال برای ما نقل میکنه در قرآن کریم که نوح علیه السلام قوم خود دعوت داده. اول کلمه که نوح علیه السلام به قوم خود گفت نمیسته کدام است؟ اعبد الله، عبادت یک الله را بکنی. چرا؟ ما لکم من اله غیره، اعبد الله و ما لکم نیست برای شما من اله معبود غیره غیر از الله متعال. امی دو جمله معنای لا اله الا الله است. عبادت یک الله را بکنی و هیچ کسی دیگر مستحق عبادت دیگر نیست. همین معنای اینمی دو جمله است. بعد از چی میگه؟ انی اخاف علیکم، ایره برای کلان تراشی خود نمیگم که شما را دعوت به سوی ملکی خود میکنم که من ملک شوم. ایره به این خاطر نمیگم که نعوذ بالله من یک چیزی از مادیات دنیا یا مقام و منزلت دنیا به ایسه میرسی گپا میزنم. ایره از دلسوزی. چرا؟ انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم، من میترسم بالای شما از عذابی روزی که خیلی عذابش بزرگ است، یا روز خیلی بزرگ است. از اردو معنا درسته است. نوح علیه السلام اولین پیغمبری که دعوت داد به سوی توحید الله متعال. هر پیغمبر آمده قوم خود دعوت داده. خب امروز دیگر میبینیم اینه که دیگه و میفرماد در سوره اعراف آیه 65 او خود سوره اعراف آیه 59 بود و الی عاد اخاهم هودا، به سوی عادیا برادرشانه یعنی برادر نسبی شانه هود علیه السلام روان کردم. هود علیه السلام چی پیام داشت به قوم؟ چی مطالبه داره؟ چی چیز از پیششان میخواه؟ هر پیغمبر که آمده دلسوزی بالای قوم کرده، اولین چیزی که قوم مبتلا به او دیده و سبب هلاکت قوم است شرک است، عقیده توحید نداشتن است. از همون خاطر پیغمبرها اهتمام کرده که قوم خود موحد بسازه، عقیده توحید برشان یاد بده. هود علیه السلام هم چی میگه؟ یا قوم اعبدوا الله، قومی ما عبادت یک الله را بکنی، ما لکم من اله غیره. امی جمله را نوح علیه السلام هم گفته بود و هود علیه السلام هم به قوم خود که عادیاست برای از هم میگه نیست برای شما غیر از الله متعال دیگه کس معبود، یعنی کسی حق عبادت نداره دیگه غیر از الله متعال. افلا تتقون، آیا بازم خدا نگاه نمیکنی از این شرک و بدبختی؟ چرا نگاه نمیکنی؟ خب دیگه در سوره اعراف آیه 73 و الی ثمود اخاهم صالحا، الله میفرمه به ثمودیا برادر نسبیشان روان کردم صالح علیه السلام.
صالح علیه السلام چی پیام داشت به قوم خود؟ قال یا قومی اعبدوا الله، عبادت یک الله را بکن، ما لکم من اله غیره، غیر از الله معبودی دیگری نیست. هر پیغمبر آمده قوم خود دعوت به سوی کی کرده؟ دعوت به سوی لا اله الا الله. اینمی جمله که ما شما میخوانیم هر پیغمبر گفته، این مفهوم یا مقصد لا اله الا الله است. در آیت 85 سوره اعراف و الی مدین اخاهم شعیبا، در اهل مدین برادر نسبیشان شعیب علیه السلام روان کردم. شعیب علیه السلام پیغمبر چی دعوت داشت؟ اول دعوتش همی بود یا قوم اعبدوا الله، ای قوم ما عبادت یک الله را بکنی، ما لکم من اله غیره، نیست برای شما معبود غیر از الله. یا مجموعه جمله که اعبدوا الله ما لکم من اله غیره تفسیری کیست؟ تشریع لا اله الا الله. پس دعوت انبیاء علیهم السلام به سوی لا اله الا الله. در آیه 26 و 27 سوره زخرف و اذ قال ابراهیم لابیه، زمانی که ابراهیم علیه السلام میگه قابل یادآوری است، ای پیغمبر علیه السلام یاد کو، پیغمبر یاد کو، قابل یادآوری است برای امت خود که زمان ابراهیم علیه السلام میگه لابیه به پدر خود و قومی به قوم خود چی میگه؟ اننی براء مما تعبدون، من اعلان بیزاری میکنم، دستبردار میشم از آن چیزی که شما عبادت میکنه. کدام چیزی را که عبادت میکنه از او دستبردار هستم، اعلان بیزاری میکنم، قطعا شما هم نوا نیستم. بله من عبادت از یک ذات میکنم، الا الذی فطرنی، از او ذات عبادت میکنم که مرا پیدا کرده، مرا پیدا کرده. این بتای شما چی را پیدا کرده؟ فانه سیهدین، یقینا الله متعال مرا هدایت میکنه، او مرا در یک مقصد میرسانه، راه زندگی مرا، راه کامیابی مرا بر من ترسیم میکنه، تعلیم میده. این بوتا چی میکنه؟ این چیزایی را که شما عبادت میکنه حتی برای شما توجیه یک ادناترین چیز براتون کرده نمیتونه که اینی کارا بکنه اینی کارا نکنه، اینی فایده مند است اینی مضر. تعجب نیست؟ در دیگه جای چی فرموده؟ در سوره بقره آیه 133 هم کنتم شهدا، آیا شما حاضر بودید از حضر یعقوب الموت؟ بنی اسرائیل دعوا میکرد که نعوذ بالله عبادت غیر الله از نیاکان ما برای ما باقی مانده. اما که مردم ما هم گپا را ادعاها را داره، میگه از پدر تا پدر این گپا برای ما باقی مانده، ما این را اعلان نمیکنیم. الله متعال میگه که ای بنی اسرائیل شما حاضر بودید از حضر یعقوب الموت؟ پدرتان جدتان که یعقوب علیه السلام است که او زمان وفات میکرد، مرگ برش علامات مرگ برش نزدیک شده بود، خبر داره؟ او خودم و آخرین مرحله زندگی خودم تاکید سر اولاد خود داره که اولاد منحرف نشوه، رای مستقیم توحید اعلان کنه، عقیده توحید از دستشان نروه. از امو خاطر انسانی که از دنیا رحلت میکنه امو مهمترین سخن به اولاد خود پیش میکنه. یعقوب علیه السلام کدام سخن پیش کرده؟ اذ قال لبنیه، زمانی که برای اولاد خود میگه ما تعبدون من بعدی، غم دنیا را نداره، نمیخوره، بلدینگ داره، خانه داره یا نداره، مال داره یا نداره، چی رقم زندگی بکنه، فقط غم عقیده را میخوره که عقیده درست باشه. اهمیت توحید اینجا آدم میفهمه که یعقوب علیه السلام در دم مرگ خود از اولاد خود تعهد میگیره، اقرار از پیش میگیره که بچایم بعد از مرگ ما شما کی را عبادت میکنه؟ ما تعبدون من بعدی، پس از رفتن ما از دنیا شما منظور چیست؟ تا وقتی که ما حیات هستم خود نمیگذارم تانه که غیر الله را عبادت کنی، نعوذ بالله راه شرک در پیش بگیره. در این خط مستقیم توحید باید روان باشه، این مسئولیت ما هم است. اما از دنیا که میرم شما چی میکنه؟ قالو اولادی تو اولادی نیست، در خاندان نبوت تربیه یافتن، مزایا و افتخارات توحید میدانه، اهمیت توحید میدانه، به پدر خود تعهد میده. چی میگه؟ قالو نعبد الهک، ما عبادت میکنیم چیسته؟ معبودی تو را، کدام ذاتی را که تو عبادت کردی امور عبادت میکنیم، و اله آبا که معبودی پدرای تو را. کی بود پدرایش؟ ابراهیم علیه السلام، اسماعیل علیه السلام، اسحاق علیه السلام، هر کدام علیه معبود داشت؟ نه الها واحدا، یک الله. کل بابا و جد ما تو که کدام معبودی را عبادت کرده ما امو معبود عبادت میکنیم، دیگه طرف نریم. و نحن له مسلمون، ما با تمام معنا در ظاهرم خود مکمل تسلیم نظام الله متعال کردیم. این تعهد اولاد با پدر است، اهمیت توحیدی قدر است. امروز ببینیم در کجاست؟ دیگه جای و از زبان یوسف علیه السلام میفرماید این کلی انبیاء علیهم السلام که سر توحید تمرکز کرده، غم توحید در دلش است، قوم و ملت خود دعوت به توحید داده، علنی داده، آشکارا داده، اعلان کرده، با شجاعت گفته، کل ازیر الله برای ما در قرآن خود بیان کرده رایسته.
یوسف علیه السلام در زندان است، در سجن آدم غمی خدا میخوره. مردم میگه اگر از پیشش یک موضوع هم پرسان میکنی بان برا غمی خدا بخورم، تو برا در این گپا میکنی. نه، او دمو زندان دعوت توحید دادار ویسته. کدام میگه ارباب متفرقون، کدام کسایی که با یوسف علیه السلام در زندان بندیست برای ازوا دلیل پیش میکنه. برش میگه آیا نعوذ بالله معبودا او خدایایی که جدا جدا باشن خیرون بهتر است ام الله الواحد القهار، یا او اللهی که یک و یکتاست القهار و که غالب است، هیچ کس مقابله از او را نمیتونه. پس غالب تنها یک الله است، دیگه کس نیست. لایق عبادت هم تنها الله است. ارباب متفرق کدام است؟ امروز کسایی که غیر الله به دیگه کسا رو آورده، گاهی در طرف جلال‌آباد میده و گاهی در طرف غزنی، گاهی در مزار میده و گاهی در اوپیان. ربهای متنوع را برای خود گرفته، به امراض خود رقم کسا را مقرر کرده میده و الله را فراموش کرده. یوسف علیه السلام میگه کدامش بهتر است؟ سوره انبیاء 107 و 108 الله میفرمه و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، و پیغمبر علیه السلام روان نکردیم تو را مگر رحمت برای کل مخلوقات. پیغمبر علیه السلام پیغمبریش عام است، تنها به قوم قریش نیست مثل انبیاء سابقه واره که تنها به قوم بود، مسئولیت یک قوم داشت. اینجا مسئولیت عام است به کل مخلوقات. ما روان نکردیم تو را مگر رحمت برای کل مخلوقات. رحمت به کدام حیثیت است؟ قل انما یوحا. رحمت به این حیثیت است که مردم از شرک و بت پرستی، از مخلوق پرستی برای به الله پرستی رجوع بکنه، الله را بشناسه، خالق خدا بشناسه. از او خاطر برش میگه قل بگو ای پیغمبر علیه السلام به مردم می اعلان بکو انما یوحا الی، برای ما وحی کرده شده، ما از وحی بر شما بیان میکنم. لیکن در سر عنوان وحی ما کدام چیز در سر فهرست است؟ انما الهکم اله واحد، که معبودی شما ذاتی که قابل پرستش و بندگی است تنها یک الله است. فهل انتم مسلمون؟ پس آیا شما مسلمان میشه؟ تسلیم میشه برای الله متعال یا نمیشه؟ آلی برای ما واضح شد که کلی انبیاء علیهم السلام دعوتش توحید الله بوده. امروز پیغمبر موجود نیست، قائم مقامش امی علمای محترم است. آیا موضوع توحید به مردم فهمانده؟ کلمه لا اله الا الله را در عمر ما به می قدر عمر ما تشریح کرده؟ سری مقصد و مطلب از این ما را فهمانده که بله لا اله الا الله چی مطلب داره و چی مقصد داره؟ بگوید. چون دعوت همه پیامبران به سوی توحید است. پیامبر صلی الله علیه و سلم نیز نخواست مردم مکه را به یکتا پرستی الله جل جلاله دعوت دادند و از آنها خواستند که بگویند معبودی بر حق نیست مگر الله یکتا و بی همتا و از بت پرستی دست بردارند. لکن بیشترشان تکبرانه خود کلان تراشیده از دعوت رسول الله صلی الله علیه و سلم ابا ورزیدند و با عبودیت الله سبحانه گردن خم نکردند، چنان که قرآن کریم در مورد آنان میفرماید در سوره صافات آیه 35 و 36 انهم كانوا اذا قیل لهم، مشرکین مکه بودن وقتی که برشان گفته میشد لا اله الا الله، لایق بندگی و پرستش غیر از الله دیگه کس نیست، یستکبرون خود کلان میتراشیدن، این گپ نمیپذیرفتن و یقولون باز میگفتن ان لتارک الهتنا، آیا ما گذاشته نیستیم معبودای خدا لشاعر مجنون، به خاطر سخن یک شخصی که او شاعر است و دیوانه است. نعوذ بالله. ببینه ضد و عناد و تکبر انسان وادار به این میسازه که از حق چشم پنهان کنی، حق واضح نگویی. پیغمبر صلی الله علیه و سلم هوشیارترین مخلوقات است، شخصیتی که الله متعال آنقدر کمال بر یزید داده که هیچ مخلوق دیگه با او برابری کردن نمیتونه. اما این بدبخت مردم از روی ضد و عناد پیغمبر شاعر میگه. شاعر به خاطر میگه کلماتی که میخونه کم کم مثل که کلمات موزون باشه، مثل شعر واره. مجنون چرا میگه؟ همیشه قوما که کدام پیغمبر مجنون گفته میگه این اکثریت یک مخلوق یک کار میکنه تو دیگه یک تنها تو دیگه، میگه این می دیوانه است. اولی هم که تو دعوت به سوی توحید الله بدی دیوانه میگه. بخی میگه آرام بشی که کدام پوز بکلی تا یک جای میدان میکنه، یک قدر مردم یک طرف روان است تنها توی گپا میزنی، از او خاطری را مجنون میگه. لکن الله سبحانه سخنان آنها را رد نموده، فرمود بل جاء بالحق و صدق المرسلین، بلکه پیغمبر علیه السلام به حق آمده، آن چیزی که واقعیت داره. اینمی توحید الله متعال است و تصدیق کرده انبیاء سابقه را. چرا انبیاء سابقه و می دعوتشان بود؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم می دعوتشان است. بناهن کلمه توحید یا کلمه طیبه کلمه حق است
کلمه که پیامبر ما صلی الله علیه و سلم همه پیامبران پیشین مردم را به سوی آن دعوت نموده اند. اینی کلمه حق است. عالی بخیر در حدیث هم برای ما و شما واضح میشه که این کلمه سبب چی است، که انسان در دایره اسلام داخل میشه. استدلال از حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم. خلاصه درس ما و شما فهمیدن مقصد لا اله الا الله ضروری است و مفهومش چی است، که بجز از الله حق عبادت کسی دیگری نداره و حق عبادت خاص برای کی است؟ الله جل جلاله. و این مطلب کیست؟ لا اله الا الله. پس به هر معنا عبادتی را که مخلوق به غیر الله بکنه، چی طلب دعا باشه، چی نظر به نام غیر الله باشه، چی قسم به نام غیر الله باشه، و چی ذبح به نام غیر الله باشه، و چی نعوذ بالله سجده به غیر الله باشه، رکوع به غیر الله باشه، قیام به غیر الله باشه، کلش عبادات است. و اینمی عبادات حق الله متعال است، از غیر الله نیست. پس کسایی که عبادت به غیر الله به کسی دیگری میکنه، نقض چی را میکنه؟ کلمه لا اله الا الله. الله ما و شما را نگاه کنه. در آخر نواقض میخوانیم. و صلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و آله و صحبه اجمعین. خیلی خوب سوال کرد. اکثر دمی کتابای خصوصا به نام عقاید ما و شما در مکاتب که خوانده میشه و همچنان در مدارس به نام شرح عقاید است. تاسف در اینجاست که به جای از اینکه کتاب عقیده خوانده شود، کتاب اهل کلام خوانده میشه. اهل کلام کسانی بود که در همونجا جار و جنجال پیدا کردن. جار و جنجالی طور است، بسا اوقات اگر کسی نیتش و ارادش این نباشه که مردم یگانگی الله را بشناسن، عبادت الله را بکنن، و مردم در شک میپرته. مردم چطور در شک میپرته؟ الله یکی است یا دو، نعوذ بالله. این صفت جزئی الله است یا که از جزئی الله جداست. این گپا را تو بالا میکنه. در اون زمان همین قسم مسائل پیدا شد و مردمی که از اینمی موضوعات بحث میکرد، ایره به نام اهل کلام یاد میکرد. به نزد از این مردم چیست؟ در تعریف صفات الله اینطور میگن که صفات الله نه عین الله است نه غیر الله. اصل قاعده ایست که کدام صفاتی که در قرآن حدیث برای الله آمده ما ثابت میکنیم، دیگه زیاد تشریح و بحث نمیکنیم. میگیم اینمی صفات برای الله ثابت است، چرا که در قرآن الله برای خود ثابت کرده، در حدیث پیغمبر برای الله ثابت کرده. کیفیت ازی را ما نمیدانیم. گپ در این نمیزنیم که جز است یا کل است، جداست یا یک جای است. این گپا را نه صحابه سوال کرده، نه بحث از پیشش کرده، نه پشتش گشته. فقط چیزی که آمده امور ثابت کرده، کیفیت ما نمیدانیم. از خود خبر نداریم، از وجود خود. روح در تن ماست که توسط از او زندگی است. کدام شخص است برای ما معرفی کنه که روح چی است و چه قسم است؟ وقتی که ما سری روح خود که در وجود ماست معلومات نداریم به صفات الله چه قسم احاطه علم ما بیاید. از همون خاطر این علم فقط برای الله سپرده میشه. صفت برای الله ثابت است، کیفیتش برای ما معلوم نیست. از همون خاطر بود که امام مالک رحمه الله یک کسی از پیش آمد، از پیش سوال کرد که الله در سر عرش است. در این مورد چی میگی؟ گفت بله، معنای الله چی عرش هم معلوم است، معنای استوا معلوم است، اما کیفیت مجهول است. برابر شدن الله سر عرش ای بالکل گپی درست است، قرآن ثابت کرده. چه قسم شما بیان کرده نمیتونیم، کیفیتش برای ما معلوم نیست، چرا که ما معلومات نداریم. بعد از او امام مالک رحمه الله گفت که سوال از این طور چیزا کردن هم بدعت است. صحابه سوال نکرد، هیچگاه پیش پیغمبر نامدن که چرا قرآن گفته که الله سر عرش است، خلاص. نه، همین گپ فهمیدن، سر نمازو عقیده کردن، خلاص. عالم بعد از او اهل کلام گرفتن صفات الله را اینطور میگه که نه عین است نه غیر. عین نیست، عین الله نیست. در مفهوم خود عین الله نیست. مثلا کریم مفهوم الله شده نمیتونه. الله معبودی بر حق میگه و کریم ذاتی که عزتمند است و عزت میده. خب و غیر الله نیست، یعنی در مصداق خود، در مصداقش غیر الله نیست. اگر کریم میگیم کدام ذات است؟ الله است. اما ما میگیم اینمی تشریحات و اینمی بیانات هم بدعت است، چرا که در اون زمان در مورد صفات الله این تشریحات داده نشده. از او خاطر این گپا را نزن. بله، صفات فعلی و ذاتی الله همین تقسیمات هم اهل کلام کرده. در کتب عقاید گپا نمیه که صفات دو قسم است، که فعلی یا ذاتی. بله، اگر کسی بکنه صفاتی که ذاتی است، صفات ذاتی او را میگه که منفک نمیشه از الله متعال، همیشه قطعی ذات
لازمی است. صفات فعلی است که الله متعال به ضدش توصیف میشه. مثلا الله متعال به یک کسی را مغفرت میکنه و کسی را چی میکنه؟ باز امو را عذاب میدشه. اینی طور این صفات فعلی میگه. اما در بحث عقاید همین موضوع هیچ کدام ضرورتی نداره که ما تقسیمات کنیم که صفات ذاتی است صفات فعلی. بل کدام صفاتایی که در قرآن و حدیث برای الله آمده او را ثابت میکنیم، بدون معطل نمی کنیم، تشبیه نمی کنیم، نعوذ بالله تاویل نمی کنیم دیش و همچنان چیسته کیفیتش بیان کردن نمیتونیم، فقط برای الله ثابت میکنیم. امو رقم که لایق شان کیست؟ الله متعال. اینی موضوع صفات است که با تاسف در این وطن ما و شما در مکاتب حتی به بچهای خرد این موضوعات در بخش عقاید آورده و این سراسیمگی را برای اطفال ما، برای شاگردای مکاتب ما پیدا کرده. مشکل اینجاست. مشکل نمیره برتان والیز شد که هر کدام ما کلانترین سن اینجا از شیخ صاحب عبدالکریم و آجی صاحب است. یا باید بر ما بگوید که در طول عمر کدام عالم در مورد لا اله الا الله سخن گفته یا نه؟ مردم فهمانده به مقصد لا اله الا الله یا نفهمید؟ امروز که کسی در صدد بیان اینمی کلمه هست، اونمو مردم متهان میشه، تاپه زده میشه، امو مردم نعوذ بالله مردم نفرت میکنه. وگرنه اصل حقیقت دین اینمی است. دین تا وقتی که مقصد و مفهوم ندانی که قبله را سوراخ بکنی توسط نمازایت، پیش الله متعال معتبر نیست تا که عقیده درست نشده باشد. ولی با تاسف در مکاتب ما در بخش عقاید دیگه پا خوانده میشه. چی ضرورت است به که صفات الله عین است؟ از شرح عقاید میگیرن، شرح عقاید نصفی در کل مدارس پاکستان در بخش عقاید همون کتاب خوانده میشه که در اونجا هیچ عقیده نیست، هیچ عقیده نیست، اما او خوانده میشه. کتاب اهل کلام است، فقط جر و بحثی بیرونی، جر و بحثی که هیچ فایده سرش مرتب نشه. الله رحم بکنه. مولوی صاحب آورده که مثلا با داوود علیه السلام چی آمده بود صحیفه، با شعیب علیه السلام، این کلش سوالای کنکوره. کدام سال تأسیس شده بود، که چند بار بیران شده، یعنی چیزا را آورده. ببینید تحقیق حیات صفات فعلی خداوند است و کلام قدرت علم صفات ذاتی است. یعنی چیزا را کلش. ببینید اگر یک انسان نفهمه که تاریخی جور کردن بیت المقدس چند است، چی پروای داره؟ چند دانه صحیفه امیر کسی بده چی ثابت کرده میتونه؟ به سند صحیح که چند صحیفه سری داوود علیه السلام آمده؟ در یک سند صحیح ثابت نیست. خیر چطور؟ در سطح پانتون سوال باید بیدار کننده باشه. لا اقل یک شاگرد از امو سوال یک چیزی برداشت داشته باشه. مسائل باشه که یقینا تعلق به بیداری امو شاگرد باشه. دونمو چیزایی که فقط عمر ضایع شود. ولی ما را به چی صحیفه داوود علیه السلام چی که چند دانه است، ما را در شماری از او چی؟ تنها ما میدانیم که زبور نام کتابش است و در قرآن کریم ذکر شده و سر داوود علیه السلام آمده، خلاص. ما دیگه چی کنیم؟ تعدادش چی میکنیم؟ تاریخش چی میکنیم؟ چند دانه بود؟ چی گپا دایش بود؟ این گپا از ما چی نیست؟ یا کعبه چند دفعه ویران شد. الله رحم بکنه. جزاکم الله. آن خداونده که در دل نوری ایمان آفرید، در شب تاریک بنگر ماه تابان آفرید. آدمی بیچاره را بین گرزی بحری گندمه، کرده از جنت بیرون پیری دهقان آفرید. آن خداونده که در دل نوری ایمان آفرید، در شب تاریک بنگر ماه تابان آفرید. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب
ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. گفتم غم تو دارم، گفتا غمت سرایت، گفتم که ماه من شو، گفتا اگر برایت، گفتم غم تو دارم، گفتا غمت سرایت، گفتم که ماه من شو، گفتا اگر برایت، گفتم ز مهر ورزان رسم وفا بیاموز، گفتا ز خوب رویان این کارو کمتر آید، گفتم ز مهر ورزان رسم وفا بیاموز. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحیم. حضار گرامی، برادران نهایت محترم مومن، کتابی که در دست ما و شماست و می خواهیم ان شاء الله به توفیق الله متعال ای را در چند درس ها برای شما تقدیم کنیم. مؤلف ازی عبدالعزیز ابن داخل المطیری حفظه الله و رعاه، الله در عمرش برکت پرته، که توجه خود طرف مردم مظلوم و ستم دیده افغانستان هم کرد و احسانی که بر ما کرد برای چاپ کتاب خود اجازه داد و ما توانستیم که به تعداد 10,000 جلد از این کتاب چاپ کرده و در دسترس اکثریت مردم خود قرار بدیم. کسانی که شایق دین بودند، خصوصا او کسانانی که در تلاش ازی بودند که این کتاب تدریس شود در حلقه ها. در ولایات مختلف این کتاب توزیع شده و ما حلقاتی را از این کتاب دایر کردیم. ان شاء الله استاذا را موظف کردیم که در هر جا در حلقات امی کتاب تدریس شود و ما امید داریم که از این کتاب استفاده خیلی بیشتر مردم بکنه، خصوصا طبقه جوانای ما. در این شکی نیست که افغانستان ما نسبت به غفلت و بی اطلاعی و عدم توجه به امچو امور محتم بشان سالها دور از قرآن و حدیث زندگی کردن. یکی از جمله عواملی که ما را در تاریکی گذاشت امی گپ بود که توجه زیاد مردم به این طرف نبوده، بلکه همیشه ما زندگی میراثی یا زندگی که امیطور به طریق ارث بر ما گذاشته شد، دین خدا من حیث ارث قبول کردیم، خود برایش تحقیق نکردیم و نه معلومات در این موارد حاصل کردیم و با تأسف در طول تاریخ مراکز علمی که در روی یقینا خدمت قرآن و حدیث شود حتی به چشم هم دیده نمیشد. اگر چند تا مدرسه در سطح کل افغانستان 4-5 مدرسه مشهور بود، اونجا به جز از اینکه فنون، یعنی آن چیزایی که مقدمه برای قرآن و حدیث است، برای فرا گرفتن لغت عربی است، از او تدریس میشد. اعتنا و اهتمام به درس خود کتاب الله متعال و حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم موجود نبود. یک عامل عمده امی بوده. عامل دوم که به اختیار بالای ما آمد، سراسیمگی و پراگندگی ملت ما و مبتلا شدنشان به جنگ‌های خانمانسوز که منجر به هجرت، منجر به بیخانگی در سرحد ملت ما پاشیده و پراگنده شد که نمیتوانستن راه علم بپیمایه، بلکه هر کس اولاد خود در تلاش پیدا کردن یک لقمه نان برای کفایت زندگی خود گماشتن.
و فرصت برشان میسر نشد تا در مورد دین خود تحقیق بکنه و کدام نظامی که عقیده داره امون نظام شناسایی بکنه، مقتضیات و لوازم نظام بدانن و یقینا زندگی خود در روشنی امین نظام پیش ببره. ملت ما جنگ زده و حتی کتاب هم در وطن ما و شما موجود نبود که تدریس شود. کتاب شیخ محمد ابن عبدالوهاب رحمه الله، الله سرش رحم بکنه، بهترین کتاب در بخش توحید، موضوع توحید بود، اما نظر به امو تاریکی که در وطن ما موجود بوده و تبلیغات دشمن تاثیر خیلی منفی بالای افکار مردم ما کرده بود، کسی نمیتوانست این کتاب علنا بخوانه، مطالعه بکنه، مطلب از او را بدانه. خب باز هم الحمدلله توسط هجرت و سرازیر شدن مجاهدین در این ملک ما و شما تبادله افکار صورت گرفت، یک کمی توجه طرف ساحه تعلیم شد، یک کمی روشنی برای مردم ما پیدا شد، خصوصا ترجمه های قرآن کریمی که در پاکستان در ماهای مبارک رمضان می شد، زیاد تعداد مردم ما را متوجه کتاب الله ساخت و آنقدر تاثیر مثبت در جامعه این ترجمه ها گذاشت با وصفی که در وقت کم صورت می گرفت. یعنی یک ماه مبارک رمضان یا یک ماه قبل از شعبان هم قطش یک جا می بود، اما تاثیراتش خیلی زیاد بود که الحمدلله ما هم از او ترجمه ها زیاد استفاده بزرگ کردیم و حتی در وجود ما احساس پیدا کرد که ما باید خدمت کتاب الله متعال بکنیم، خصوصا به مردم مظلوم خود که وا توانایی سفر ندارن برود مراکز، باید در هر مسجد از طرف عالم امو مسجد درس قرآن و درس حدیث شروع شود. الحمدلله ما شکرگزاری و سپاسگزاری الله متعال از حد زیاد میکنیم و نمیتانیم که نظر به کوشش های خیلی کم لیکن تغییرات خیلی زیاد ما در جامعه خود مشاهده کردیم که مردم توجه و اقبال و روآوریشان طرف دین خیلی زیاد شد، توجهشان طرف شناخت کتاب الله و سنت رسول الله خیلی زیاد شد. ما دیدیم که تشنگان درسای توحید و درسای عقیده خیلی زیاد بود. در طول 7 سال ان شاء الله که ما در اینجا سپری کردیم، تقریبا زیاد مردم الحمدلله شایق درسای عقیده و شناخت عقیده بود. اما یگانه چیزی که مانع شناخت عقیده در وطن ما میشه، یک تعداد مردم ما نظر به تبلیغات سوی که شده بود حتی کتاب شیخ رحمه الله را عالی هم نمیگیره که مطالعه بکنه. نام او در بین مردم طور شایع شده که مردم حتی کتاب نمیخوانه که مطالعه بکنه. الحمدلله بدیل خوب و کوتاه که آشنایی و شناخت کلمه شهادت است، و کلمه که ما را داخل اسلام میسازه، توسط امین مؤلف رحمه الله که از درسهای خودشان است تالیف شده و بعد از او توسط یکی از برادران دلسوز امی خطه زبان فارسی شیخ قریب الله مطیع الله در عمرش برکت بندازه ترجمه شده و بعد از او در دسترس ما قرار گرفت تا ما ای را به چاپ برسانیم. امیدوار هستیم که با تقسیم و توزیع کتاب بسیار از هموطنان ما آشنایی کامل با کلمه شهادت پیدا بکنه، کدام کلمه که بعد از گفتن از او خون ما، آبروی ما، مال ما، نفس ما مکمل حفظ میشه. امیدوار هستیم یکی از جمله حلقاتی که امی کتاب دو تدریس شوه و ما تدریس کتاب به خاطر نمی کنم که شما نمیدانید، چون کلمات فارسی ترجمه فارسی ازی خوب ساده و سریع است، ان شاء الله هر کس شما مطلب گرفته میتونه. ما شروع درس به خاطر میکنم که شما آینده معلمین کتاب شوی. هر کدامتان بتونه یک ماه اگر فرصت براتان پیدا میشه، چی در ساحه پوهنتون باشه،
چی در ساحه مکاتب باشه، در گوشه تعلیمتان برای جوانا امی کتاب تدریس کنه. یعنی سخنای عقیده را و آن چیزی که مفهوم و مقصد کلمه شهادت است ای را با دوستای دیگه شریک بسازه. از امو خاطر خواستم که این کتاب ان شاء الله شروع کرده. الله توفیق ختم کتاب برای ما نصیب بکنه و از مطالب خیلی مهمی از الله برای ما استفاده بیشتر نصیب بکنه و ما را توفیق نصیب بکنه که یقینا بتوانیم این عقیده و شناخت واقعی کلمه شهادت برای همه مردم خود که در نزدیک ما قرار داره، حقوق سر ما داره، برای از او هم فراهم کرده بتانیم و آشنایی کامل با این کلمه نصیب همه مردم ما شود. کتاب اولش مقدمه از مؤلف رحمه الله است. مقدمه امور میگه که باعث تالیف کتاب چیست. هر مؤلف یا مصنفی که یک کتاب تصنیف میکنه وجه تالیفش هم میگه که چرا من این کتاب تصنیف کردم. اعمال مؤمن همیشه سنجیده می باشه، پیش بینی شده می باشه. هر حرکتی را که مؤمن انجام میده باید اموتور سطحی و سرسری نباشه. در مورد امو حرکت خود باید پیش بینی داشته باشه. از امو خاطر است که یکی از جمله امتیازات مؤمن امیسته که اعمال خود تلاش میکنه ثمر بخش زیاد باشه. محض انجام کار در نظر نمیگیره، بلکه ایره در نظر میگیره که کارم چقدر هدفمند است و چقدر ثمرات سرش مرتب میشه. از امو خاطر است که مصنفین کتب همیشه این نکته را واضح میسازه که ما این هدف یا ثمره ازیر در نظر گرفته اقدام کردیم، وگرنه ما نمی کنیم که یک عملی را که فایده زیاد هم نداشته باشه و او را در دست بگیریم محض برای ازی که ما یک کتاب تصنیف کرده باشیم. الحمدلله چون علما همیشه تعلیم کتاب الله را کرده، اعمالش خالصانه به خاطر رضای الله متعال می باشه و ما می بینیم که همچو کتابا آنقدر مؤثر در تغییر افکار جامعه واقع میشه که حد و اندازه نداره. ما نه تنها به شخص مؤلف بلکه به مثل مؤلف علما و دوستای دیگری که در داخل وطن ما یا در بیرون وطن ما ولی درد و احساس اسلامی داره، از تکلیف و از او اموری که ملت ما دامنگیرش است آگاهی داره، این پیشنهاد میکنیم که شما با مو حرکت کمی خود میتونی بسیار فایده بزرگ به مردم مسلمانتان برسانی در گوشه هایی که در طول تاریخ در تاریکی باقی مانده. موضوع شرک، گرفتاری مردم در عقیده شرک موضوعی است که آنقدر برملا و آشکاراست که ضرورت نداره که ما شواهد ارائه بکنیم که اینی رقم شرک است، بلکه از خرد ما گرفته تا کلانه، از زن گرفته تا مرده، حتی در وقتی ادناترین مشکلی که برشان پیش میشه ندا و آواز به غیر الله میکنه، در حالی که یک فردی که در داخل دایره و نظام اسلام میشه او ضرورت به این داره که اول موضوع توحیدش مستحکم و پخته شوه و سر طاغوت انکار بکنه، هیچ نوع شرک از او نشوه. ولی با تاسف در این وطن ما در مورد توحید کار نشده، توحید برای مردم توضیح نشده، آن چیزی که ضد توحید است این گفته نشده که در این درسا بر ما مکملی گپا می آید. ما امروز می بینیم اکثریت مردم ما حتی توحید آشنایی نداره. شما در برنامه های بیا ببینی که قبلا نشر می شد از تلویزیون امروز اگر شاهد باشه، اکثر امو تاویز نویسا که خود سادات معرفی میکردن و تکدار دین رسول الله صلی الله علیه وسلم خود معرفی میکردن، زمان از پیشان سوال میشد که توحید گفت والا نمیفهم. یقینا کم شاید و سادات نباشه، چرا که اصل کسی که اولاده و نبیری رسول الله صلی الله علیه وسلم باشه او دنبال این عقیده که رسول الله به خاطرش مبارزه کرده، به خاطرش خون ریختانده، محنت کشیده، حتما او را میدانه و برای از او مبارزه میکنه. خب با تاسف از این نام ها استفاده سو شده، استفاده غلط شده. الله خیر پیش بکنه.
حالات مردم ما به کلگی عیان است که چه قسم در حالت قرار داره. این کتاب که فعلا مقدمش ذکر میشه، مؤلف رحمه الله باعث یا انگیزه تالیف خود بیان میکنه. شروع مقدمه به خطبه است: الحمدلله وحده، کل صفتهای کمال خاص است برای الله و ترزاتی که یک و یگان است. یکتایی فقط صفت الله متعال است، هیچ چیزی دیگری یکتا شده نمیتونه. کل سپاسگزاری و شکرگزاری مخصوص الله متعال است. چرا؟ از هر ناحیه که ما مورد نعمت قرار میگیریم، از هر ناحیه که ما مورد احسان قرار میگیریم، کلش از جانب الله متعال است. چرا؟ صفات کمال مخصوص الله متعال است، پس حمد و ثنا مخصوص الله متعال است. از او خاطر ما در ترجمه الحمدلله همیشه میگیم، نمیگیم که تمام ثنا و صفت مخصوص الله متعال است. مطلق ثنا و صفت نه، مطلق ثنا و صفت برای مخلوقا میشه. یک آدم مدحش میکنی، نجار مدحش به نجاریش میکنی، رنگمال مدح به رنگمالیش میکنی. ما معنایی را میکنیم که او مخصوص الله متعال باشه، میگیم تمام صفات کمال. یقینا تمام صفات کمال مخصوص کیست؟ الله متعال. اینجا مؤلف رحمه الله در آغاز کتاب خود در خطبه امی گپ واضح می سازه. انسانی که شکرگزاری را مخصوص الله بدانه، یقینا عالمی فهمه که برای ما تمام اموری که در زندگی ما پیش می از جانب الله است، پس ای آدم واحد میشه. و الصلاة و السلام علی من لا نبی بعده. تالیف کتاب شکر نعمت الله متعال است، شکرگزاریش توسط الحمدلله شد. اگرچه شکرگزاری تنها ای را نمیگه که در زبان انسان مدح الله را بکنه، شکرگزاری در قلب عقیده داشته باشی که بله همین نعمت الله داده، در زبان اعتراف اقرار بکنی، در اعضای خود یقینا مطیع و فرمانبردار حکم الله متعال باشی. اینی نعمت میگه. یم شکرگزاری با زبان اظهار کرد، بعد از الصلاة و السلام علی من لا نبی بعد. صلات و سلام باشه بالای او شخصی که نیست پیغمبر پس از او. یکی از امتیازات یا افتخارات رسول الله صلی الله علیه و سلم است که او پیغمبر است تا روز قیامت. نبوت از او ختم نشده نیست، ختم نمیشه، بعد از او کسی نبی نمیه. پس شاگردا و امت پیغمبر علیه السلام بزرگترین امت جنت است. در حدیث صحیحی که میایه که پیغمبری میگه که حتی یک نفرم از مدعوین امرایش نیسته، کسایی که برشان دعوت داده شده. پیغمبری میگه که یک نفر امرا داره، پیغمبری میگه که 2 نفر امرا داره. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمه که یک لشکر عظیم معلوم میشه و من فکر میکنم که ما باشم. برام گفته میشه که امت موسی علیه السلام است. اما زمان امت پیغمبر علیه السلام معلوم میشه که افق بند کرده، یک جانب و یک طرف یک دم فرا گرفته. از او خاطر بزرگترین امتی که داخل جنت میشه امتی کیست؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم. چرا؟ به خاطر که نبوتش و زمینه دعوت پیغمبر علیه السلام گسترده تر دعوت است، پاینده تر دعوت است، به یک قوم خاصی نیست، به یک منطقه خاصی نیست، بلکه به همه انسانیت تا روز قیامت است. از او خاطر سخن باید در عقیده هر فرد باشه که بعد از رسول الله صلی الله علیه و سلم کسی دیگر پیغمبر نمیاد که شریعتی را بیاره و مردم به او شریعت دعوت بده. عیسی علیه السلام نزول میکنه، از جمله علامات بزرگ قیامت است، اما تمام عمل کردش امی شریعتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم آورده به می شریعت است. و علی آله صلات بالای آل پیغمبر علیه السلام باشه و صحبه بالای اصحاب پیغمبر علیه السلام باشه. کدام صحابه و آل؟ الذین او مردما صدقوا وعدهم. اینجا هو کرده، کاتب خطا شده، اینجا در کامپیوتر اصل وعدهم است. امو شخصیت هایی که وعده های خود راست کرد. مهم است که یک کسی وقتی اعتراف اقرار به یک امر میکنه، وعده میکنه، با سری وعده خود استاد باشه و او را تحقق در جای حقیقتش برسانه، تحقق پیدا بکنه امو چیزی که وعده کرده. این اهمیت خیلی زیاد داره.
در میدان هر کس میگه که من اینی رقم هستم، اما دیده شود که آیا در عمل و زندگی هم امی گپ وجود داره یا نداره. اسلام دین تنها یک نظریه و مفکوره در دماغ نیست، بلکه اسلام دین عمل است. دین نیست که ما مکمل حقیقت به چشم خود میبینیم که اسلام کدام نظام است. باید دیده شود و مسلمان در زندگی خود اموی امتیاز افتخار اسلام باید لمس کنه. اما با تاسف چون دین ما میراثی است، حقیقت دین معرفت کامل نداریم، برای ما ارزش و اهمیت دین خیلی کم است. بله، یک تعداد کسانی که رفتن در دنیای غرب و اروپا زندگی اوجره هم دیده، پس که میدانه که اسلام کدام نظام برجسته است، چقدر نظام پاک و نقی است، چقدر هدایات و تعلیمات ارزنده برای رشد سعادت انسان، برای ترقی سعادت انسان چی تعلیمات ارزنده داره. یقینا انسانی که یقینا به این دین وابسته است و این دین می پیماید به اعتبار عمل، نه به اعتبار فقط یک گفتار و نظر، بلکه به اعتبار عمل، یقینا که الله متعال سعادت نصیبش میکنه. پس معلوم است که صحابه و آل اون مردمایی که یقینا وعده خدا راست کردند، کدام وعده را که با دین کرده بودن. هر انسانی که کلمه شهادت میگه تعهد با الله متعال میکنه که ما مکمل در نظام تو داخل هستم، پیروی توستم، مخالفت نمیکنم، هر لحظه زندگی ما فقط تابع نظام توست. اما بعد اولین چیزی که دانستن آن برای مسلمان لازمی است، دانستن اموری است که باورهای دینی او را درست و موافق با کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم می سازد. چرا؟ چی فایده داره اگر باورهای دینی ما مستحکم شود و با کتاب الله و سنت رسول الله وابسته شود و ما امی اعتقادات و باورها را از قرآن و حدیث بگیریم، چی فایده داره؟ برای ما میگه تا از خشم و عذاب الهی در امان مانده، فضل و رحمت الله متعال شامل حال او شده، وی را به بهشت برین مشرف کند. آمدن انسان در دنیا بعد از او رفتنش طرف آخرت و اصل زندگی در اونجا آباد شدن است. خلیکن نمی زندگی از کجا آباد میشه؟ مقدمش در کجاست؟ عمل یزید در کجاست؟ پول یزید در کجاست که اونجا خریداری شود؟ در دنیا. آمدن انسان در دنیا برای خریداری امو زندگی که الله در جنت برش مقرر کرده به او خاطر آمد. شخص اینمی قیمت یا اینمی مبیعه پرارزش گرفته میتونه که در دنیا کار کرده باشه، در دنیا برای خود پیسه پیدا کرده باشه که او را خریداری کنه. نه مو کسایی که در حالت غفلت زندگی خود به سر بردن، نفهمیدن که ما چی مسئولیت داریم و چی ما به کدام طرف روان هستیم، چی حقیقت پیش روی ماست. کتاب دست داشته شما شامل درس‌های کوتاه و آسان در اصول دین اسلام است. ما دو قسم مسائل داریم، یکی مسائل اصولی که تعلق به عقیده داره، یکی مسائلی که تعلق به عمل داره که او را ما و شما به نام احکام یاد میکنیم. در این کتاب بحثای احکام نشده که نماز فرض است یا نه، چند رکعت است یا نه، این گپا نشده. بحث از نگاه عقیده شده. یک کسی که در اسلام داخل میشه چی باورهای داشته باشه، چه قسم عقاید داشته باشه، تا خواننده اساس و اصول دین اسلام را بفهمد و بداند چه چیزی او را در اسلام داخل میکند و چه چیزی او را از دایره اسلام خارج میگرداند. به میلیون ها مردم پرسان کنی حتی نمیدانه که کدام چیز است که انسان در اسلام داخل میسازه و کدام چیز است که آدم از اسلام خارج میسازه. علت ای بود که همچون کتابا در دسترس مردم ما قرار نداشت، ترجمه نشده بود، بحث نشده بود. الحمدلله آلی کتابای در دسترس داریم که مکمل حقیقت عقیده ما و شما را خوب آشکارا بیان، واضح بیان میکنه با دلایل مستند. همچنان خواننده از لابلای این درس ها به خوبی ها و محاسن اسلام و زشتی ها و خطرهای کفر و نفاق و آنچه سبب نقض اسلام بنده میگردد پی میبرد. آلی میشناسی که اسلام آدم کی میده میشه؟ مردم ما خیلی معتقد است زمانی که یک دفعه کلمه را در زبان بگوی، اگر 1 میلیون کارهایی که سبب نقض اسلام میشه بکنه، بازم خدا
مسلمان میگه و نمیگه که اسلام ما از بین رفته، تا خود از آن دوری جوید و دیگران را نیز از آن برحذر دارد. اهمیت مومن در این است که خودم بدانی و در صدد من دیگرانم از آن چیزی که سبب نقض اسلام میشه باشی، چرا که مسئولیت مومن تنها به اصلاح خود ختم نمیشه، بلکه در به اصلاح جامعه هم یکی از مسئولیت ها یا کارکردهای بزرگ مومن شمرده میشه. خیریت امت در این است که امر بالمعروف و نهی عن المنکر بکنه. در این درس ها سعی شده تا مهمترین مسائل مربوط به توحید و اولین واجباتی که دانستن و عمل کردن آن بر بنده لازم است بیان گردد، تا توشه راه برای مبتدیان و تذکر برای دانستگان و ابزار برای معلمان باشد. مردم سه قسم مردم ما در جامعه خود داریم. یکی او مردمایی هستند که تا آلی را معلومات نداره، مطالعه نکرده، یقینا این کتاب زمان مطالعه بکنه حقیقت توحید آشنا میشه، معنای کلمه شهادت در میابه، مقتضیات و لوازمات کلمه را میفهمه و میدونه که چی سبب نقض دینم و اسلامم میشه. این یک قسم مردم است. دوم مردمایی هستند که مطالعه دارن، معلومات کافی داره، اما با مطالعه کتاب یک یادآوری و یادداشت است. بس اوقات یک موضوع مسئله را انسان در سابق مطالعه کرده می باشه، لیکن فی الحال در دسترسش چیزی نداره، میشه با مطالعه کتاب امو بحث و موضوعی که سابق در ذهن خود شانده بود و ای باور برش داشت، آلی باز یادآور شوه، برش تجدید شوه. سوم این یک وسیله برای معلمین شوه، چون امت پیغمبر صلی الله علیه و سلم معلم است. و کذالک جعلناکم امة وسطا لتكونوا شهداء علی الناس. یک معنای شهدا اینجا تعلیم دهنده برای مردم است. و یکون الرسول علیکم شهیدا. پیغمبر برای شما معلم شده، شما به مردم دیگه معلم شوید. این دین ضرورت به تعلیم داره، نسل به نسل باید این دین بیان شوه، واضح شوه، مردم حقیقت دین خود بدانه. این وقتی میشه که همین مسئولیت هر کس در ذمه خود بگیره، نگویا که تنها ملاصب. نه هیچ طور نباشه. در جامعه اسلامی هر فرد همین مسئولیت داره. ما شده میتونیم، خیر است اگر مدرسه را نخوندیم، این کتاب فارسی است، آیات و احادیثش ترجمه شده، مطلبش میدانم، میتونم 10 نفره در اون ساحه که ما زندگی میکنم در گرد خود جمع کنم و درس برش بگویم. نمیشه، با 10 نفر نه، در خانه خود درس شروع میکنم، زنا دیگه قارب خدا میشانیم، حلقه جور میکنیم، این درس گفته رایستیم، ببینیم که چی تاثیرات در خانه پیدا میشه و چقدر معلومات کافی برای اهل امو خانواده و افراد امو خانواده حاصل میشه. از او خاطر یقینا هم انشاءالله که کتاب مفید تمام میشه و آرزومندیم که الله متعال این درس ها را به دربار خود بپذیرد و آن را پربرکت و سودمند گرداند. آمین. و صلی الله علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. درس اول معنای کلمه شهادت لا اله الا الله محمد رسول الله. قبل از اینکه ما این درس شروع کنیم چند یادآوری مهمه براتون میگم. در دیار ما و شما مشهور در بین مردم 6 کلمه است و این تصور غلط آنقدر مشکل ایجاد کرده بود که زمان کسی وفات میکرد، باز چون 6 کلمه را کسی یاد نداشت، در نصف شب در این طور زمستانا دروازه خیلی پر هیبت زده میشد که الا فلانی خانه بیدار کو که بیا فلانی میماره 6 کلمه را سرش بخونه. ما از کجا شکایت کنیم؟ این ملت ما چه قسم حالات تیر کرده، چه قسم تاریکی ها را سپری کرده، خیلی زیاد. در یاد خودی شماست گفتم در نظر مردم 6 کلمه است. اول کلمه طیبه، دوم کلمه شهادت، سوم کلمه چیست؟ تمجید، چهارم کلمه توحید. اینا کلمه حالان که کلمه یک کلمه است، با 2 تعبیر است. یکی با کلمه لفظ با تعبیر لفظ شهادت، یکی بدون تعبیر لفظ شهادت. بدون تعبیر لفظ شهادت لا اله
الا الله محمد رسول الله است. با لفظ شهادت اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله است. یک کلمه است، دو تعبیر داره، یکی به تعبیر لفظ شهادت و یکی بدون تعبیر لفظ شهادت. دیگه کلمات اضافه نیست. سوم کلمه که یا تمجید میگه و کلمه نیست و ذکر است. لا اله الا الله وحده لا شریک، کلمه توحید که میگه ذکر است، بهترین ذکر است که روزانه انسان باید این اذکار گفته بروه. پنجم کلمه استغفار میگه دعاست، است طلب بخشش از الله متعال است. ششم کلمه دعاست، براءت اعلان کردن از شرک است. یا اذکار است، در حقیقت دعاهاست، اما در نظر مردم یار به نام کلمات یاد میشد. 6 کلمه. بله این خو میخواندن، لیکن تنها حروف خالی از مفهوم و معنا و مقصد. دمی قدر مردم اگر از یکیش سوال میکردی که تو امیر میخوانی سوم کلمه تمجید است، سبحان الله و الحمد لله، امی سبحان الله چی معنی؟ مردم ما نمیدانست، عالی هم نمیدانه، یقینا اکثریت نمیدانه. چرا برشان تدریس نشده، فهمانده نشده؟ نسبت پاکی از هر قسم عیب و نقصان به الله متعال کردن ایره تسبیح میگه و ما اقرار میکنیم که سبحان الله، الله از هر قسم عیب و نقصان چیست؟ ما پاکی بیان میکنم، با پاکی بیان کردن نه الله متعال که عیب نداره. از همون خاطر است هرگاه یک انسان یک چیز فراموش کنه، یک جای خطا شوه، یک گپی خطا بزنه، بعد چی بگه؟ سبحان الله. در نماز زمانی که امام در نماز سهو میشه، مثلا در قاعده اول نشست عین در درود تیر کرد، از کلمه از تشهد رفت، حالی دعاها را میخونه، در حالی که 2 رکعت باقی مونده، 1 رکعت باقی مونده، باید تو فتحه بدی. چه رقم فتحه بدی؟ سبحان الله. عوامی ما در مسجد الله اکبر میگه، اینه الله اکبر نیست. حتی بعضی علما میگه که اگر الله اکبر گفتی نمازت فاسد میشه. اینجا این فتحه توسط تسبیح میشه، سبحان الله. اشاره به این میشه که امام تو سهو کردی، الله سهو نمیکنه، او از عیب و نقصان ما برای پاک است، اما موتونی فرد امام دق میخوره که یک عیب پیدا شده، او کدام عیب است؟ میفهمه که والا رکعتا باقی است. اما با تاسف این مسائل به مردم واضح نشده، نمیفهمن، درک نمیکنه کل چیست، در حالی که کلمه یک کلمه است. از او خاطر اولین چیزی که اساسی ترین و مهمترین چیزی که در زندگی یک مؤمن است، او اینمی کلمه را فهمیدنش است، گفتنش است، فهمیدنش است، خبر دادنش است. وقتی که تعبیر به اشهدو میکنیم، باز اونجا یک مفهوم اضافه میشه. در شهادت خبر دادن است، خبر دادن که بله من اینی را خبر میدم. اعتراف یکی، باور یا تصدیق در دل 2، سوم به دیگه کسم خبر بده که ما اینی چیزا گفته نیست. کلمه شهادت پایه و رکن دین اسلام است. پایه را حیثیت شما میدانیم. رکن در لغت عربی اینمی 4 کنج خانه را به نام رکن یاد میکنه. هر چیزی که یک شی از او جور شده باشه او را رکن یاد میکنه. این میز از این تخته، از این پایه، از این گپا جور شده، این را به نام رکن یاد میکنه. ارکان است. اگر یک تختش نباشه میز برش مردم نمیگه. اینمی قسم مثل که در امور حسی ما و شما ارکان داریم، یک چیزی که از او جور شده باشه، در امور معنوی هم رکن داریم. نماز رکن داره. اگر یک رکنش بمانه نماز نمیشه. قیام رکنی نماز است. یک آدم قصدا نمازی فرض میآید، اینجا به نشسته میخوانه، هیچ نوع عذری نداره، نمازش نمیشه. چرا؟ یک رکن نماز چی است؟ نیت رکن نماز است. کدام نیت؟ قصد و اراده کردن برای عبادت الله که تو نماز میخوانی و تو در قصیش نشودی، قصد نکردی، نماز نمیشه. این رکن است. عالی دین اسلام ایام بری خود رکن داره، لیکن بزرگترین و اساسی ترین رکنش کلمه است که با خواندن آن بنده در اسلام داخل میگردد. این کلمه را بخوری در دایره اسلام داخل شدی و کسی که به این کلمه گواهی و شهادت ندهد مسلمان شمرده نمی شود، او را قطعا مسلمان نمی.
آلی این کلمه چقدر فضیلت داره اگر کسی بخونه؟ چقدر بخونه؟ حدیث متفق علیه است از بخاری و مسلم. عباده ابن صامت رضی الله عنه نقل میکنه و میفرما که قال النبی صلی الله علیه و سلم، پیغمبر علیه السلام فرمود من شهد الله اله الا الله وحده لا شریک له، کسی که شاهدی داد با این سخن که نیست لایق پرستش و بندگی بجز از الله متعال که یک و یگانه است و شریک برای او نیست و ان محمدا عبده و رسوله، و شاهدی داد که یقینا محمد صلی الله علیه و سلم بنده الله مخلوق است، الله نیست، و رسول الله است، و ان عیسی روح الله، و شاهدی داد که عیسی علیه السلام هم چیست؟ روح از جانب الله است، صاحب روح است از جانب الله، و کلمته با واسطه کلمه کن الله پیدا شده، یعنی اسباب ظاهری در پیدایش از او در کار نبود، پدر موجود نبود، الله پیدا کرد. القاها الی مریم، که پیش کرد الله او را برای مریم، و روح منه، صاحب روح از جانب الله متعال است، و شاهدی داد که والجنت حق و النار چیست؟ حق، جنت حق است، آتش حق است، ادخله الله الجنه، الله او را در جنت داخل میکنه علا ما کان من العمل، بمو چیزی که از عمل داره، به کدام عملی که موجود است بمو عملش الله در جنت داخل میکنه. کدام عمل؟ عملی که به مقتضای اینمی کلمه انجام داده. در این حدیث پیغمبر علیه السلام اشاره به اهمیتی کلمه میکنه. اصل خاصیتی کلمه است که اگر موانع موجود نشوه این کلمه انسان فقط در جنت داخل میکنه. خود تنها کلمه نه، مقتضی داره، کلمه یک تقاضا داره، چی را داره؟ عمل. چرا که پیغمبر علیه السلام دخول جنت گفت که علا ما کان چیست؟ من العمل، عمل قطش باشه. چرا که یکی از لوازم کلمه وقتی تو عقیده کردی که بجز از الله دیگه کس مستحق عبادت نیست، ما مکمل خود تسلیم به الله کرده، الله تو را امر به نماز هم کرده، الله تو را امر به روزه هم کرده، الله تو را امر به جهاد هم کرده، الله تو را امر به زکات و حج هم کرده، تو مکمل تسلیم میشی. این فضیلت از یک طرف در این حدیث فضیلت و اهمیت کلمه بر ما معلوم شد، از طرف دیگه مقتضیات کلمه خود به خود بر ما میآید. اینمی قسم حدیثات در مورد فضیلت کلمه به حد آمده که پرسان نکن. کسی که کلمه را بگوید، کسی کلمه را بگوید خلاص، کسی تعارض برش نمیتونه، مالش، خونش، نفسش همش مسئول میشه. خب مؤلف رحمه الله به خاطر ازی که ثابت بسازه که بله کلمه رکن اسلام است، استدلال از چی میکنه؟ از حدیث متفق علیه است از بخاری و مسلم. این معنا نداره که در دیگه کتابای حدیث نامده. خب کدام حدیثی که در بخاری مسلم آمد گپ تکمیل شد دیگه، ضرورت به این نیست که در دیگه جای بیاید یا نبیاید. چرا که اصح ترین کتابا بعد از کتاب الله کتاب چیست؟ صحیح البخاری و کتاب صحیح مسلم است به نزد امت. در حدیث که عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما روایت میکنه میفرمه پیامبر علیه الصلوة والسلام فرمود بنی الاسلام علی خمس، بنا کرده شده اسلام به 5 چیز: شهادت الله اله الا الله، یکی شهید دادن به این گپ است که لا اله نیست معبودی بر حق، کسی که لیاقت پرستش و بندگی را داشته باشه، الا الله، بجز از الله کسی دیگری نیست، و ان محمدا عبده و رسوله، و یقینا محمد صلی الله علیه و سلم بنده الله و رسول الله است، و اقام الصلاة، درست برپا کردن نماز، و ایتاء الزکات، دادن زکات، و حج البیت، و قصد کردن به سوی بیت الله یعنی زیارت بیت الله، و صوم رمضان، و روزه گرفتن ماه مبارک رمضان است. پیغمبر علیه السلام در این حدیث تشبیه میده اسلام به امر یک خانه. چرا تشبیه میده؟ خانه انسان حفاظت میکنه از گرمی، سردی، دشمن. اصل محل سکون و آرامش تو اینمی خانه میباشه. میروی پس دم این جمعی. چرا که میلت، رغبتت، اطمینانت، آرامشت کلش در خانه است. پیغمبر علیه السلام به اینمی بیان خود
برای ما و شما میفهمانه که اسلام حیثیت خانه را داره، بلکه به خاطر از اینکه در ذهن ما متصور شوه اسلام، وگرنه خانه کجا برابر شدن با اسلام. چرا؟ خانه ما را سردی و گرمی یک چند روزه و چند وقته نگاه میکنه. اسلام انسان از آتش جهنم نگاه میکنه، از او مصیبت ها نگاه میکنه. پس کی خانه برابری با امر اسلام کرده میتونه؟ خو خیر، به خاطر از اینکه در ذهن یک مسلمان حیثیت دین اسلام برش نمایان شوه و خب واضح بفهمه که اسلام چی است، چی فایده داره، میگه بنای اسلام به 5 چیز شده. یعنی مثل که خانه به 5 چیز بنا میشه، 4 دیوال است و 1 سقف است. اگر یک چیزی از این نباشه، سقف نباشه، مردم برش 4 دیواری میگه. اگر یک طرف شیلا باشه، مردم برش میگه برنده، کس برش خانه نمیگه. اینمی قسم اسلام است. باید این ارکان مکمل باشه. اول رکنی ازی که دیگه ارکان سرزی مرتب میشه. مثل که اینجا تا تهداب نباشه سقف انداخته نمیشه، دیوال زده نمیشه. اینمی قسم کلمه شهادت حیثیت اینمی تهداب داره که دیوالای دیگه هم سرش بنا میشه. از او خاطر اهمیت زیره برای ما بیان میکنه که کلمه شهادت چقدر اهمیت داره. اساس و پایه های اسلام بر 5 چیز استوار گردیده: گواهی دادن به این که هیچ معبود جز الله سزاوار عبادت نیست و دیگر این که محمد صلی الله علیه و سلم فرستاده الله جل جلاله است، بر پا داشتن نماز، پرداخت زکات، حج کردن خانه یک چیست، بگوی الله جل جلاله. در بین قوس گرفته برای کسی که توانایی مادی و جسمانی آن را داشته باشد، چرا که در حج استطاعت فرض است. کسایی که استطاعت داره، توانایی داره، استطاعت امیر میگه که از نگاه مالی هم توانمندی داشته باشی، از نگاه جسمی هم توانمندی داشته باشی که بری در اونجا. و روزه گرفتن ماه رمضان. پس اولین امر دینی مهمی که دانستن آن بر بنده واجب است، دانستن معنای درست کلمه شهادت و احکام و مسائل متعلق به آن است. ما باید تنها این گپ کفایت نمیکنه که یک انسان محضی در زبان خود برانه این چند کلمات و بگه که در اسلام داخل شدم، تا وقتی که مقصد و معنای کلمه را ندانه. مقصد و معنا را که ندانی مسلمان نیستی. این واضح گپ است. پس پیامبر صلی الله علیه و سلم وقت معاذ رضی الله عنه را به حیث دعوتگر و معلم به یمن فرستاد، با او چی کرد؟ فرمودند. یک استدلال از طریق حدیث شد که متفق علیه بود، ابن عمر رضی الله عنه روایت کرد که پیغمبر اسلام تشبیه به بنا داد. دوم حدیث، پیغمبر علیه السلام طرف یمن معاذ رضی الله عنه روان میکنه من حیث معلم که واره چیزی را تعلیم بده، دعوت بده. واره چی برش میگه؟ انک ستأتی قوما اهل کتاب. این حدیث این قدر فواید داره که پرسان نکو. رسول الله صلی الله علیه وسلم اینطور نمیکنه برو طرف یمن، نه، اول او را تعلیم میده چه قسم دعوت خود آغاز بکنه، از کجا آغاز بکنه، با کدام شیوه آغاز بکنه. پیغمبر علیه السلام برش میگه تو میایی پیش اهل کتاب. برای دعوتگر مهمترین نکته است که مخاطب خود بشناسه که در کدام مستوا قرار داره. گپای ابتدایی را میفهمه یا نمیفهمه؟ یک آدم گپای ابتدایی را نمیفهمه، تو از چیز تا افلاک برش گپ زده رایستی بیچاره. یک آدم گپای ساده رو بسیط نمیفهمه، تو برش لغت پرانی کرده رایستی. نه، حالات مخاطب معلوم کن. از همون خاطر دعوت در هر حالت نمی باشه. در حالت می باشه که لااقل توجه مخاطب طرفی تو باشه و احساس بکنه که اینمی آدم غمخور است، اینی آدم سرمت دل می سوزانه. حالات مخاطب در نظر بگیره. پیغمبر علیه السلام به معاذ رضی الله عنه تعلیم میده تو میای پیش قومی که اهل کتاب است. او را مردم عوام فکر نکنی و صاحب کتاب هستند. رعایت علمشان بکنی، لحاظ علمشان داشته باشی. فاذا جئتهم، وقتی که آمدی برشان، فدعوهم. اول دعوت از کجا شروع میشه؟ یک آدم تالی را الله را نمیشناسه او تو مطالبه چیستا انفاق فی سبیل الله را بکنی از پیش. عجیب است. و معتقد به دین و آخرت نیست و تو میگی انفاق کن. انفاق چرا بکنه؟ توانی خدا میکنه؟ نه.
اول توحید، اول دعوت به توحید کو، شهادت. بس اوقات ما دوستارا میگم که مردم افغانستان گله نکنی. یک تعداد مردم ما امروز بغل به بغل، شانه به شانه، دست به دست با امرای کفار است، معاونت میکنه، نصرت میکنه، خدمتشان میکنه. شما باور به الله بکنی اکثریتشان نمیدانه. ما میگیم بیا یک دفعه مسلمان کنی مردم، بعد از او گله کنی که چرا این کار میکنی. مسلمان شو یک دفعه، اسلام خوب بشناسه. طالب اسلام نشناخته. عجیب است. پیغمبر علیه الصلاة و السلام به معاذ رضی الله عنه میفرماید فدعهم الى ان یشهدوا الله اله الا الله. دعوت بده این مردم به این سخن که شاهدی بدن که نیست لایق عبادت به جز از کی؟ الله متعال. یا اهل کتاب است، چرا این گپ برش میزنه؟ بله اهل کتاب است، عقیده به الله داره اما توحید نپذیرفته. معلوم شد که اینجا فرق است. یکی عقیده بالای الله است که الله موجود است، الله رازق است، الله مالک است، الله تدبیر جهان میکنه، الله میمیرانه، الله زنده میکنه. این توحید ربوبیت میگه که مشرکین مکه به این قائل بودند و میفهمیدند. نزاع در اینجاست که وا الله را یک و یگانه نمیدانه. چرا یهود قائل به ابنیت عزیر علیه السلام نیست؟ و قالت الیهود عزیر ابن الله. عزیر قائل به ابن الله است، نازدانه الله میدانه، توحید قائل نیست. و میگن مستحق یک چیزی تعظیم و نظر و نیاز عزیر علیه السلام هم است، قربانی و ذبح ایام است، در وقت مشکل برش آواز دادن ایام است. از او خاطر پیغمبر علیه السلام برش میگه که یا شاهدی بدن، یعنی عقیده توحید پیدا شود. و بعد از او ان محمد رسول الله. اهل کتاب چیزی را که نمیپذیرفتن رسالت کی بود؟ پیغمبر صلی الله علیه و سلم. فانهم اطاعوا لذلك لك بذلك. اگر وا اطاعت کردن پذیرفتن برای تو بینمی سخنی که برش گفتی، فاخبرهم، تو علی خبر بده که ان الله چیسته قد فرض علیهم 5 صلوات، یقینا الله متعال سرشان فرض کرده 5 نمازه، فی کل یوم و لیلة، در هر شب و روز. یک تعداد مردم میگه در کدام حدیث است که 5 وقت نماز است؟ 5 صلوات، حدیث متفق علیه است. بعد از او برشان بگو این حدیث چیسته؟ دور و دراز است. همینطور پیغمبر علیه السلام مرحله برش بیان کرده. خو اینجا منظور است که اولین دعوت میده کدام میده؟ کلمه شهادت، یعنی اعتراف به وحدانیت الله و رسالت رسول الله صلی الله علیه و سلم. و در ترجمه شما گفتم از او خاطر زیر آمدم. و در لفظ بخاری چنین فرمود فلیکن اول ما تدعوهم الیه عبادت الله عز وجل. باید باشه اول چیزی که تو برشان دعوت میدی به سوی امو چیز، او چیست؟ عبادت الله متعال. مراد از عبادت و دعوت به سوی شهادت یک چیز است. معلوم شد که الله اله الا الله مراد از پیشش توحید چیز؟ عبادت، که عبادت خاص شود برای الله متعال. اینجا در روایت بخاری تشریح کلمه طیبه شد که لا اله الا الله چی مانا؟ یعنی نیست لایق پرستش و بندگی مستحق عبادت غیر از الله متعال. معنای لا اله الا الله برای ما واضح میشه. کلمه شهادت در حدیث جبریل علیه السلام نیز وارد شده. آن هنگامی که جبریل علیه السلام در مورد مراتب دین که عبارت از اسلام، ایمان و احسان است از رسول الله صلی الله علیه و سلم پرسید. سپس رسول الله صلی الله علیه و سلم به یارانشان فرمودند چی؟ این جبرئیل بود آمد تا امور دینتان را به شما بیاموزد. از این رو اولین امر مهم از امور دین که باید مسلمان آن را بداند حدیث جبریل علیه السلام. در حدیث جبریل علیه السلام بیان شده که اولین مرتبه آن اسلام و اولین رکن اسلام کلمه شهادت می باشد. حدیث جبریل مشهورترین حدیث است، اکثر محدثین در سر کتابا آورده و در اونجا جبریل امین به شکل یک آدم ناشناس آمده، در پیش روی پیغمبر علیه السلام زانو زده و بعد از او سوالات را کرده
اول سوال که کرد از اسلام، بعد از او از ایمان، پس از او از احسان، پس از او از قیامت کرده که پیغمبر اسلام برش گفته که چیسته اما المسئول عنها باعلم من السائل. بعد از او از اماراتش سوال کرده. پس از او عمر رضی الله عنه که راوی حدیث است میگه که پیغمبر اسلام بعد از یک مدتی مرا گیر کرد و مرا گفت که شخص شناختی؟ انه جبریل اتاکم لیعلمکم دینکم. این جبریل بود آمد براتان به خاطر که دین شما را تعلیم بده. معلوم شد که مجموعه اسلام و ایمان و احسان دین میگه و اینمی مراتب است. اول انسان در اسلام داخل میشه، بعد از او در مرتبه ایمان میرسی، پس از او در احسان میرسی. این مراتب هم است و این مجموعه دین هم است که همی عرصه را به نام دین یاد میکنه. از همون خاطر است در وقتی که اول سوال از اسلام کرده، در اسلام اول رکن کلمه شهادت بوده. از همون خاطر مسلمان باید اول کلمه شهادت آشنا شوه، حقیقت زیر درک کنه، معنا و مفهومش بدانه که انشاءالله آینده در درسای دیگه ای براتان توضیح میشه. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. گفتم که بوی زلفت گمراه عالمم کرد، گفتا اگر بدانی هم اوت رهبرایت. گفتم که بوی زلفت گمراه عالمم کرد، گفتا اگر بدانی هم اوت رهبرایت. گفتم خوشا هوایی که از باد صبح خیزد، گفتا خنک نسیمی که از خوی دل برایت. گفتم خوشا هوایی که از باد صبح خیزد، گفتا خنک نسیمی که از خوی دل برایت. گفتم که نوش لعلت ما را به آرزو کشت، گفتا تو بندگی کن کو بند پرورایت. گفتم که نوش لعلت ما را به آرزو کشت، گفتا تو بندگی کن کو بند پرورایت. گفتم دل رحیمت کی عزم صلح دارد، گفتا مگوی با کس تا وقت. بسم الله الرحمن الرحيم. بنيتي بنيتي مقامها في مهجتي، مقامها في مهجتي. إن كان لي من فتنة في العمر فهي فتنتي، في العمر فهي فتنتي. يا فتنة خلابة منحتها محبتي، فكلها براءة تقر منها مقلتي. بنيتي بنيتي مقامها في مهجتي، مقامها في مهجتي. إن كان لي من فتنة في العمر فهي فتنتي، في العمر فهي فتنتي. يا فتنة خلابة منحتها محبتي، فكلها براءة تقر منها. أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وفي رواية وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. حضار گرامی برادران مسلمان، در یک دو جمعه سکتگی وارد شد، ما موجود نبودیم. موضوع را در مورد او اسباب شروع کرده بودیم که معنای اخوت و صمیمیت برقرار می سازه، مستحکم می سازه. در اون جمع یادآور شده بودیم که در جهان زندگی با صمیمیت و محبت، آرام و امن تقاضای هر فرد دنیا هست. فرقی نمیکنه اگر مسلمان باشه یا کافر باشه، هر کدام تقاضای زیر داره
که در یک فضای صمیمیت و محبت به امن و امان زندگی بکنه. و این امر خیلی معقول و خوب است. الله تبارک و تعالی انسانها را که در دنیا پیدا کرد، صفات را در وجود انسانها پیدا کرد که یکی به دیگه محتاج می باشه. به طور کلی یا به صورت مکمل یک فرد کامل الصفات پیدا نکرد که همه چیزش پوره باشه، بلکه الله تبارک و تعالی حاجات و ضروریاتی را بر ما پیدا کرد که خود او را انجام داده نمیتونیم. نیاز داریم به ای که کسی دیگری باشه که این ضرورت ما رفع شود. از همون خاطر تمام نظام زندگی اصل معیار یا محورش احتیاجات است. هر فرد ولو که پاچای وقت باشه، همه وسایل زندگی برش برابر است، اما محتاج به رعیت است، محتاج به وزیر خود است، محتاج به ما تحت خود است، محتاج به بادیگارد خود است. اگر پاچای وقت هم است، او این طور نیست که ادعا بکنه که ما مکمل پور هستم. هیچ نوع نیاز یا حاجت برای ما موجود نیست. فرق خالق و مخلوق هم دمی میشه. خالق امو ذاتی است که از هر نگاه کامل صفات است، هیچ نیاز و ضرورتی به کسی نداره. ولی مخلوق ولو پیغمبر باشه، ولو فرشته باشه، ولو ولی باشه، ولو هر کسی باشه، هر بنده نیکی باشه، به الله تبارک و تعالی محتاج است. در زندگیش ضرورت ها زیاد است. از همون خاطر است که اینمی زندگی، امی چرخ زندگی را زمان ما پیش برده میتونیم که در بین اسباب موجود باشه که او فضای امن به بار بیاره، اعتماد به بار بیاره، احترام متقابل موجود باشه. هر کس به دیده احترام و بزرگی به کسی دیگر نظر بکنه، حیثیت و آبروی از او را حیثیت و آبروی خود بدانه. آیا کدام نظامی است، کدام مفکوره است، کدام دینی است، کدام قانونی است که اسباب اینمی امور مهیا کرده، زمینه اینمی طور امور مساعد ساخته باشه که بله جامعه باشه که احترام متقابل موجود باشه، جامعه باشه که هیچ نوع ضرر کسی به کسی نرسه، جامعه باشه که ادناترین خدشه خوف و خطر از یک کسی دیگری، از همسایه خود، از شریک خود نکنه. امی اسباب کدام نظام مهیا کرده؟ نظام مقدس اسلام. عبادات ما به ما درس اخوت میده. الله تبارک و تعالی ما را از او امر که وسیله و ذریعه میشه برای جدایی دو مسلمان، از او امر منع کرده. حتی او زمینه باید مساعد نشوه. تا این اندازه را که پیغمبر علیه السلام میفرمه اگر 3 نفر باشید 2 نفرتان در بینتان گوشکانی نکنه. چرا؟ به خاطری که نفر سوم احساس میکنه البته در مورد ما چیزی سخن گفت. ببینید نظام مقدس اسلام هر امری که ذریعه و وسیله میشه برای اذیت مسلمان، برادر مسلمان، او ذریعه میشه برای جدایی مسلمان، امو امور پابندی لگاند، منهی عنه قرار داد. سوره حجرات 2 آیتشه. امی آیتی که من خواندم پشت سرش دیگه آیته. اگه این 2 آیت مجموعه بخوانیم کل نظام اخوت و برادری یک جامعه دینمی 2 آیت خلاصه شده که بشریت یا انسان ها در یک محیطی که زندگی میکنه چه قسم زندگی داشته باشه. ما پیش در یک موردش گپ زده بودم که مسخره نکنه، تحقیر نکنه، سبک ندانه یک قوم دیگری را. زمانی که قوم دیگری را تحقیر کرد، او را سبک دانست، این جگاه به حق تسلیم نیست، خود بالا میتراشه، با تسلیم کردن حقی از او به هیچ وجه قائل نیست. امروز در دنیا عمیق قدر بی‌بندوباری، عمیق قدر ظلم روان است، مردم روا می‌دارشه. از کجا پیدا شده؟ از اینکه یک طایفه و قوم، یک جامعه و نژاد خود بالا میتراشه، یک مملکت خود دارنده اسلحه بزرگ میدانه، نفوس میدانه، تکنولوژی جدید میدانه. هر حکمی را که او بکنه عدالت است، خلافی از او ظلم شمرده میشه. امی گپ وجود داره و هیچ کسی بر سرش انتقاد هم نمیتونه. اگر شبم نمیکنه، اگر طفل میکشه، اگر سیاست میکشه، اگر مردم عزت و آبرویش میریزانه، هیچ گپی نیست، عدالت هستی. اما زمانی که یک فرد حقوق اولیه خدا، حقوقی که هر کس او را تسلیم میکنه که بله حقش است،
امور میخواه که به دست بیاره نمیگذاره، اجازه برش نمیده. شما خود زمانه عجیب استاد است و زمانه خوب تجربه را در دست انسان میده. واقعا معلم است زمانه، انسان تعلیم میده، حقیقتا را برملا میکنه، بر انسان درس میده که چی گپاست. چند سال پیش در بوزنیا و ارزوگوینا هم جنگ روان بود. یک توده مردم مسلمان مستضعف که سالا رنج برده بودند میخواستند تنها حقوق دینی خدا به وجه مستقل انجام بده، قیام کرده بودند. لیکن شما دیدی عالی قبرهای دستجمی کشیده میشه. چقدر مردم مورد ظلم قرار گرفت. امی سازمان ملل موجود بود، امی کمیته حقوق بشر موجود بود، امی طرفداری از توده های مظلوم و اقلیت که دفاع داد میزنه امی ها موجود بود. ولی جلوگیری کردن. بله زمانی کردن که دیگه حرکتی در جامعه مسلمان ها باقی نماند، کسی نماند که دیگه صدای خود بالا کنه و بگه که من حق دارم در این مملکت. در او زمان باز گفتن که الا پاچای سربا محاکمه شوه تا چندین ساله. این گپکا در رأس اخبار قرار داشت، در تحریری اخبار قرار داشت، دیگه در عمل چیزی دیده نمیشد، هیچ چیزی هم نه. چچن توده کمک مردم مسلمان مستضعف است که سالا خون دادن، ظلم سرشان شده، در مقابل یک اژدهای بزرگ جهان مقاومت کرد، میخواست خود جدا کنه. نه حقوق بشر بود و نه بین الملل بود، نه ناتو بود، هیچ کدامش نبود. بگذاری گپارا افغانستان خودی ما که با چشم سر دیدیم چی نوع از ظلمات در این وطن صورت نگرفت. اگر ما یادآور شویم امون ظلم ها را، آیا خانه ها و ایران نشد، مسجد ها بیران نشد، قرآن کریم ها در نگرفت، مسجد ها را سینما جور نکردن، آیا آبروریزی همه اقشار ملت ما نشد؟ تا امروز همی جنگ ادامه داره. کجا بود بین الملل و حقوق بشر؟ بگذاریم میره کشمیر بریم، میریم کلش بگذار بریم در فلسطین. همه روزه دنیا مشاهده میکنه اسرائیل غاصب، این نوکر و چاکر امو ابر قدرت های ظالم که همه روز طفلا را میکشه، خانه ها را ویران میکنه، جنازه ها روان است او مرکز اسلام است و میخواه حق خود بگیره. چرا؟ کجاست؟ نه نیرویش میاد نیروی اسرائیل بمبارد میکنه و نه حتی یک علیه بنی اسرائیل محاصره اقتصادی لگانده میشه. اما دیگه مملکت اسلامی که محض آواز بکشه با سعی میکنی که چهار طرفش محاصره کرده. در این روزا خوب صحنه ها را مشاهده کرده و کسی که داد از حقوق بشریت میزنه او را هم شما دیده. اگر در لیبیا، یمن، سودان یک توده مردم اقلیت میخیزه در حالی که هیچ نوع ظلم سرش نیست، در تمام انجام مراسم مذهبی خود آزاد است، ولی میخواه تشنج پیدا کنه، مملکت آرام باقی نمانه. دیدی بمبارداره سر قوای مملکت و دولت چطور بمبارد میشه، برای از واس زمینه مساعد میکنه که بیایه این ممالک آرام از بین ببره. اینجا امن باید نباشه. عراق خود مشاهده کردیم، برملا شد، بالکل برملا شد. الکی بم اتم داره که بم اتم داره، کلی حملات به خاطر امی بم اتم بود. ولی کجا بود بم اتم؟ سرنوشت زندگی مردم عراق برو از شیعه و سنی سوال بکو، پرسان بکو، بگو چطور است، حال تالی چطور است و زمان سابق چطور بود. امروز در بازار با ترس و لرز او مردم روان است، در کار دست پیش کرده نمیتونه. چرا؟ انفجار بم میشه، امیا تحریک کرده، امیا آورده شد. امی کسانی که امی گپا بسیار بالا میبره، برادر اهل تشیع سوال کنی، بگو شما در زمان صدام از کربلا رفتن من نشده بودی؟ در مجمعه و بزرگ و مسجد و منبرتان کدام بم مانده شده بود؟ خب کلیتان آزاد بوده. امروز چرا در این صحنه زندگی میکنی؟ دیدیم حملات هم صورت گرفت و این کارها هم میشه. خو افسوس است به حال او مردمایی که آلیم لب تازه میکنه، داد از
دموکراسی میزنه و میگه سازمان بین الملل حقوق بشر قائم است. یک تعداد مسلمان ها زبان خود کاچی کاچی کرده رو ایسته، نمیفهمه که از زبان ما چی کلماتی میبره او چی میگی، برای کی ثابت میکنی حق و کی ظالم خطاب میکنی. نکو خدا رای جهنم نساز. و مسلمان نوکری و چاکاری کفار نکو. تو را الله آزاد پیدا کرده، حر پیدا کرده. اگر تو واقعا مفهوم کلمه لا اله الا الله را میدانی، لا اله الا الله تو را درس میده که حاکم تشریعی نظام که میچلانه، تدبیر میکنه، پاچا و واقعی قدرتمندی واقعی یک الله هست. از کسی نترس. و جناب کلمه طیبه تو را می درس میده، ولی دید شما را، رسانه ها را، رادیو ها را، مردم چقدر ایمان فروشی کردن، چقدر کلمه طیبه را مفهومش زیر پا کردن، چقدر گپای چاپلوسی را به بادارای غربی خود گفتن. برای چی؟ برای از اینکه مخلوق ظالم خوش بسازه. جناب مسلمان خالق لازال خوش بساز. پیش الله رفتن استی، تو فرق ظالم و مظلوم تا حالی را نتانستی. در این دیار مظلوم هم زندگی میکنی، همه روزم خون میخوری، تا امروزه جنگ در وطنیت است، نفس آرام نمیکشی. کی آورده این جنگ؟ کی ما را جنگانیده؟ چه نزاعی داریم با فریق مخالف خود؟ هیچ نزاعی نداریم. تو بر ما تمام مشکلات تو بر ما پیدا کرده ای. ولی افسوس است این مردمایی که خدا باز مبصر میبدانه، تبصره های سیاسی میکنه. ما سری امور مملکت معلومات کافی داریم، مطالعه کافی داریم. و جناب مبصرین شما ببینید، میم در اصل موضوع خود یگانه نظام، یگانه ارگان، یگانه آیین و قانون، یگانه مفکوره‌ای که اسباب امن و محبت مهیا میسازه و برقرار کرده و مستحکم ساخته و در عمل پیاده کرده، هر کس بچه‌شو مشاهده میکنه، نظام اسلام است. در نظام اسلام الله تبارک و تعالی بر ما میگه ولا تلمزوا انفسکم، عیب نزن نفسایتانه. این دستور قرآن کریم است. به یک کسی که در این محیط اسلام زندگی میکنه دستوری الله چیست؟ نفسایتان عیب نلگانه. در آیات قرآن کریم مسئله ولا تقتلوا انفسکم آمده. شما نفسایتان قتل نکنه. تعبیر قرآن ببین، کلام الله تبارک و تعالی را ببین چی برات میگه؟ عیب نزن به نفس خود. آیا کسی عاقل هوشیار پیدا میشه که به نفس خود عیب بزنه؟ این وجود نداره. هر شخص تلاش داره که من آدم خوب هستم، من قابل احترام هستم، من صاحب مرتبه و جاه و آبرو هستم. هیچ کسی برای خود عیب نسبت نمیکنه. قرآن چرا میگه؟ قرآن برات میگه برادر مسلمانی که قد تو زندگی داره او هم حیثیت نفس تو را داره، او هم عین حیثیت نفس خودت داره. اگر تو عیب بری از او میلگانی، عینا سری خود عیب لگاندی. اگر واقعا مفکوره دین داری، دین برات گفته برادر مسلمان وجود توست، هیچ وقت سری وجود خود کسی عیب نمیزنه. یک درس قرآن برای ما درس داد. با هر کسی که زیست و زندگی داری در این محیط اسلام، او وجودیت است. اوی گپ تنها به یک حدیث خلاصه نشده، در چندین احادیث پیغمبر علیه السلام این موضوع را روشن کرده که مسلمان ها به مثل جسد واحد است. جسد واحد امیر تقاضا میکنه. گاهی هم نخواسته که یا یک عضو بدنت لکه‌دار شود. اگر در یک پایچه آبی نجس باد میشه، چقدر به احتیاط میری او را میشویی، به خاطری که لکه باقی نمانه. چرا؟ پایچه مربوطی ماست. لباس خودت تو پاک نگاه میکنی، راودار نیستی، نمیخوای، توقع نداری که همی خراب شود. آیا به وجودت راودار هستی؟ کلا قطعا نه. این درس اسلام است. اسلام میگه زمانی که تو زندگی میکنی، همین قسم احساس در برابر کسی که با تو هم زیست در یک محیط زندگی میکنه، همین رقم مفکوره باید داشته باشی. عزت از او عزت خود، آبروی از او آبروی خود،
مال از او مال خود، نفس از او نفس خود، اخلاق از او اخلاق خود، احترام از او احترام خود فکر بکن. ولا تلمزوا انفسکم. یک. دوم، نفس خود عیب نلگان. ذریعه عیب زدن به خود آماده نکن که تو کسی دیگری را عیبش بیان کنی، او هم بخیز عیبی تو را بیان کنه. در این صورت ملامت خودی تستی. چرا؟ تو خود را عیب گفتی. مثل که میگه پدر مادرتان دشنام نده. پدر و مادر آدم دشنام نمیده، خود تو پدر و مادر دیگه مردم دشنام میدی، او هم دشنام میده. این موضوع تنها در این خلاصه نمیشه، حتی در دو دشنام به الهه، به معبودا قرآن ما را منع کرده که شما دو دشنام به کسانی نده که آواز میدن به غیر از الله تبارک و تعالی، به معبودای باطل. شما دو دشنام نزدید. یک عاجزی و بیوسی و عدم قدرتش بیان کردن. کدام مخلوقی را، کدام چیزایی را که شما معبود میدانه و عاجز است و مالک متصرف نیست و حق پرستش نداره، او یکی دشنام دادن است. دشنام دادن نمیتونه. چرا؟ و باز به الله حقیقی شما دشنام میدن. فرقه ها و گروه هایی که ما بین خود یکی با دیگه دشنام میده، این قطعا نادرست است. ولو که امو آدم بالکل مستحق دشنام باشه، تو دشنام نده. دشنام کاری مسلمان نیست، نده. عیب سرش نلگان. چرا؟ او باز بری تو دشنام میده، او بری تو همین نسبت میکنه. قرآن همی در صبر ما میگه ولا تلمزوا انفسکم، سری نفسایتان عیب نلگانی. لمز یکی لومزه است، یکی همزه. ویل لکل همزه لومزه. قرآن میگه هلاکت باشه، بربادی باشه. لکل همزه لومزه، برای هر عیب زننده و هر پشت سر بدگویی تا کننده، غیبت کننده. الله برش در قرآن کریم به شکل بددعا بیان کرده. هم روز تلاوت میشه در مقابل لومزه و همزه. اهمیت ازی برای ما معلوم میشه. یک شخصی که یک برادری مسلمان خدا عیب میلگانه، قرآن هر روز یک تلاوت کننده که تلاوت میکنه بری تو بددعاست. ویل لکل همزه لومزه، ویل لکل همزه لومزه. هر خواننده و تلاوت کننده بری تو بددعا داره. ولی بیبی که نظام مقدس اسلام با چقدر احتمام زیاد، با چقدر پابندی قوی تو را منع کرده که حتی عیب بالای مسلمان نگویی. یا بعضی مفسرین لومزه و همزه را فرق میکنه. لمز به عمل است، همز به قول است، به گفتار کسی را بدیش بیان کنی، او لمز به عمل، در عمل تو را تحقیر میکنی. برادر مسلمان حتی عیبش بیان نمیکنی، عیبش. چرا؟ به خاطری که او آگاه میشه، خبر میشه تو تحقیر کرده شه، عداوت و دشمنی از او، بغضی از او در مقابل تو پیدا میشه، فضای اعتماد، صمیمیت از بین میره. این زندگی باز به می قسم زندگی که جامعه تقاضا داره که تو باید زندگی بکنی، باز تو طور نیست، باز دشمنی به دشمنی مبدل میشه. از همین خاطر است که پیغمبر علیه السلام در آخرین خطبه در حجة الوداع یک مسئله مهم بود که در حدیث دور و دراز خود این گپ گفت. پیغمبر علیه السلام اونجا میفرماید که المسلم اخو المسلم، مسلمان برادر مسلمان است، برادر مسلمان است، برادر است که نامش مسلمان است، در یک جای زندگی میکنه، ولو از هر جنس و نژاد، از هر قوم منطقه باشه، هر لهجه‌ای که تکلم میکنه، خو لیکن مسلمان است، او برادر مسلمان است. لا یظلمه ولا یخذله ولا یحقره، نه سرش ظلم میکنه، تجاوز نمیکنه، در یک حقش تجاوز نمیکنه، سبک نمیسازه او را، تحقیر نمیکنه، توهین نمیکنه او را. این را میگه مسلمان. تشریح کرد پیغمبر علیه السلام، مسلمان برادر مسلمان است، ظلم سرش نمیکنی. ظلم گاهی در مال میشه، ظلم گاهی در جان میشه، ظلم گاهی در آبرو میشه. اصل کلمه ظلم مفهومی خیلی وسیع داره. هیچ نوع حدودی که الله در زندگی برات وضع کرده از او پایت بالا نگذار. او را تو رسوا نکنی، او را تو توهین نکنی، او را تو حقیر نشماری. پیش آیت بر ما گفت عسى یکون خیرا منهم، احتمال داره که یا بهتر باشه از یا کردن.
چرا؟ انجام و عاقبت تا آگاه هستی؟ از این دنیا به کدام صفت میری؟ برات معلومات است. شخصی را که تو توهین و تحقیر میکنی شاید کسی باشه به تو معلوم نباشه، شاید کسی باشه که در آخر عمر بزرگترین منقبه ببره، بهترین اخلاق دارا باشه. چرا؟ اینطور نکن. پیغمبر علیه السلام میگه التقوا ها هنا، التقوا ها هنا. 2 مرتبه پیغمبر اسلام گفت یشیر الی صدره. تقوا در دل است. اگر کسی واقعا خوف الله تبارک و تعالی را داره، خوف نشأت از قلب میکنه. عمل انسانی را مکمل ثابت میسازه که خوف از الله داری یا نه. تو چه صفتی را دارنده هستی؟ با برادر مسلمان چی رویه‌ای را میکنی؟ این دریج است. بحسب امرئ من الشر ان يحقر اخاه. پیغمبر علیه السلام میگه همین کفایت میکنه با یک شخص از شر، از بدی، از گناه که برادر مسلمان تحقیر بشماری. امروز ببینی در مجامع بزرگ اسلام در یک مملکت مسلمان، در اون مملکتی که ادعای 100% اسلام میشه، در اونجا چقدر توهین و تحقیر میشه. مردمای مسلمان تحقیر و توهین میشه. چرا تحقیر میشه؟ سرش رشخند میزنه. شما باور به الله بکنه سر یک از برادرها در یک مسجد الله اکبر، مرگ به فلان، مرگ به فلان، علما بودن، ریش سفیدا بودن، کلانا بودن. این تعلیم اسلام است. این تعلیم اسلام است. دمی روزه نزدیک یکی از علما قطمه کمی جری بحث کرد. یکی از جمله استدلالاتی که برای ما گرفته بود امی بود. گفت مولوی صاحب شما تفرقه را ایجاد کرده. ما گفتم چی تفرقه را ایجاد کردیم؟ گفته نه کاری را میکنه که دیگه مردم نمیکنه. ما گفتم از تو سوال دارم، کاری را که محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کرده باشه بکنیم یا نکنیم؟ گفت بکنیم. ما گفتم بس. گفت نزاع پیدا شده. ما گفتم خیلی خوب، تو را به الله قسم یک روز در مسجد امام بیا اینجا. الحمدلله در این مسجد تمام مردم امامیه. اگر قطما در عمل موافق است یا نیست. شما برادرها همینجا هستی، بسیار برادرای ما صرف الیدین قطما نمیکنه، آمینه به زور نمیگه، دستی خود اینجا نمیگیره، ولی توهین شده، تحقیر شده، بد برش گفته شده. نه، چرا نشده؟ الحمدلله این مردم حدیث پیغمبر خواند که عمل پیغمبر علیه السلام است. این علایده که پس حدیثش ضعیف است یا قوی است، خود حدیث آمد بس. آل احترام حدیث محمد رسول الله سر ما ضروری است. برادرم من گفتم چرا؟ در مسجد ما تو توهین نمیشی، تحقیر نمیشی. اگر یک نفری ما در مسجد تو، جناب مولوی صاحب اصلا گپ از شماست. اگر شما یک روز همین بحث نماز، صفت نماز اعلا کنی به مقتضیات تا یک حدیث پیغمبر بخونی، نزاع حل است. به الله قسم مردم عوام سنت رسول الله را دوست داره، عملی که از پیغمبر ثابت باشه قطعا دوست داره، گایم قطعش مخالفت نمیکنه، گایم دشمنی نمیکنه. خود جناب مولوی صاحب، جناب عالم، تو برش تعلیم دیگه چیز میدی، تو برش گپی خلاف میزنی، تو برش دستوری دیگه رقم میدی، تو مردم اینطور معرفی میکنی، مرا برش معرفی میکنی که خنزیر است. نعوذ بالله. دیگه او مجبور است دست برته، شعار بده، بد بگویه، کلی گپا ده. کی راجی شد؟ به جناب تو. چرا بیان نمیکنی؟ دین چی گفته برای ما؟ قرآن چی گفته برای ما؟ عزت یک مسلمان چقدر است؟ برو، من افغانیستم، من به خاطر تو همی کار نمیکنم. آیا کلی دنیا جهان، مسلمانای جهان کلیش مذهب حنفی داره؟ گفت نه. من گفتم اگر از مذاهب دیگه، از یک مملکتی دیگه همین جمعیت برای جهاد آمدن، دیدیم دستنگر قطش خواب کردیم، نشستیم، برخواستیم، دیدیم، چطور کنیم؟ او را مجبور بسازیم که قطما باشه؟ راستی تا بگو. تو قناعت نداری، تو نمیپذیری. آیا او را
هماهنگی خود بساز یعنی که در حال خود بگذاری. گفت نه در حال خود بگذاری. خیلی خوب، یک نفر همینطور پیدا شده چطور میکنی؟ شعار سرش بالا میکنی، عیب برش میلگانی، در هر مجلس امیگه پارا میگی. قرآن برات میگه ولا تلبسوا انفسکم، عیب نگوی نفسایتانه. برادرای مسلمانتان نفستان است، عیب نگوی. بله اگر عیب دیدی بالکل، اگر حرکتی مرا، اگر عمل کردی مرا تو ثابت که جناب عالم اینی خلاف سنت رسول الله است، بسر و چشم قبول دارم به الله قسم که 100 سال سر یک راه رفتیم خود تو دلیل ثابت و صحیح را برای ما پیدا کنی، بسر و چشم قبول دارم. ای جعار نمیدانم که ما 100 سالی کار کرده، ولی سنت باشه، دلیل داشته باشه. در صورتی که نیست چرا منجر به این گپا شود؟ تا حد را گپ در حد رسیده جماعت استاد از نفر میایه بری خود علایده جماعت میکنه میره. یک روز در یک جای همینطور برابر شدیم، جماعت استاد بود و یک نفر بری خود نماز علایده میخوان. قطعی خود سنجش کردم، فکر کردم که اگه این برادری ما یک روز در مراسم حج بره، حج سرش فرض شوه، ای در عربستان بره، اونجا شاید که در معماری خود خیر باشه، در حرم گاهی نماز نخوانه. چرا؟ به خاطری که این نماز خونجم خوانده میشه. باز چی بکنه؟ بله این برادری ما باز چی میشه؟ اونجا یک نماز در حرم یک لک نماز است. اگه این 10 روز اقلا بمانه 5 نماز 50 نماز میشه، 50 لک نماز ثوابشه. این از دست میده بیچاره. از دست کیست؟ خو سبا امی آدم میا جاغی عالم ده اینی طور ما کم میگیره. عالم بودینی؟ قرآن برای ما چی گفته بود؟ حدیثی پیغمبر چی گفته بود؟ چطور برای ما معرفی کرده بودی؟ مردم ولا تنابزوا بالالقاب، ولا تنابزوا بالالقاب. یکی دیگه خدا نزنی به لقبها. او فلانی خان، او فلانی خان. قرآن میگه حق مسلمان است، قابل احترام است، قابل عزت است. عقیده توحید یکتاپرستی الله را داره. 3 اصول در اسلام ما داریم: توحید الله، رسالت محمد رسول الله که صداقت القرآن قطعش ملزوم است، میعاد از آخرت. یک شخصی که 3 اصول قطعی تو میپذیره، قطعی تو زندگی میکنه، واجب الاحترام است سری تو چرا لقب بد برش بگویی؟ چرا نامی غلط سرش بگذاری؟ یکی از حقوقی که اولاد سری پدر و مادر خود داره نام نیک گذاشتن است. خب با تأسف خانواده های ما همیشه دور از اسلام زندگی میکنه. شما باور بالله بکنی نامای اولاد خود نامای سازندار میمانه، این دوها میمانه، سری از او فخر میکنه، گاهی هم بر علما مراجعه نمیکنه. شرم و خجالت نمیکنی که در اونجا در قیامت اولاد به اون نام آواز داده شود که از جامعه مسلمان است، از جامعه هندوست. نعوذ بالله. نامی درسته برش بگذار. پسان در خانواده نعوذ بالله نامای غلط بری اولاد خود میمانیم، بری کسا میمانیم. نکو. مسلمان قابل احترام است، عزت داره، در نام عزت داره، محترم شمرده شده. این را در نظر بگی. لقب نگو برش، لقب ندی برش. لقب هر اسمی را میگه که دلالت بالای مدح یا ذم میکنه. اینجا مراد مدح نیست. او کلماتی که دلالت بالای ذم میکنه که شنونده خبر شوه بد میدانه. او دزد، او کافر نعوذ بالله، او خبیث، او فلان. من به او دوستا و برادرایی که قطع ما رابطه داره امیره میگم که یادتان باشه کسی را یک وقت این بدعتی، این فلان، دستی گپا را نگوی، مشخص نگوی. قرآن برای ما درس داده هر مسئله که میگیم در چوکات اوصاف میگیم. هر کسی عقیده را داشته باشه اینطور است. قرآن گفته، حدیث پیغمبر گفته، ما مشخص نمیکنیم و نمیدانیم. شده میتونه سبا روز امو آدمی که تو خیلی بد میدانی امو نماینده بزرگ اسلام شوه. الله
توفیق برش بده. وحشی ابن حرب قاتل کی بود؟ حمزه رضی الله عنه سید الشهدا. لیکن باز چیسته؟ اسلام آورده، مسلمان شده، مسیلمه کذاب میکشه. اسلام تا این اندازه را تدابیر احتیاطی را برای تو گرفته، ولی امروز چه حال شروست؟ بگوی مردم چقدر القاب میگذاره، چقدر نامها را نامگذاری میکنه سری مردم. فلان اتور است، فلان یهودی است، فلان نصرانی است، فلان است، فلان است. و مردم وظیفه دیگری نداره با جز از این کمی قدر گفته بره. مجلس ها پر است، همین گپا گفته میشه. بچه فلانی نصرانی شده، یهودی شده. او جناب نصرانیت یهودیت بشناسی؟ کدام عملی نصرانیت و یهودیت رو دیده؟ چرا این لقبی مذموم سرش میگذاری؟ مسلمان تحقیر نکن، توهین نکن. یک دفعه از عمل خود خب آگاه کو که عمل چطور است. این عملی که آدم انجام میده من سرش ایره یهودی میگم، این عمل یهودیت است. اگر تو به خاطر این عمل او را یهودی میگی، باز نعوذ بالله. پیغمبر علیه السلام هم غیر یهودی بود میگی. چرا این عملی پیغمبر علیه السلام است؟ تو خب دقیق شده این مورد. فتوای تابع کفر قطعی توست، زده رویستی سری کلگی. چرا؟ قرآن برای ما چی گفته؟ ولا تنابزوا بالالقاب. بلقب لقب به کسی نده، القابی که او خفه و خسته میشه. بله محدثین کرام با راویا لقب گذاشته، یا برای معرفت و شناساییش که فرق شود، منظورشان تحقیر و توهین نیست. به خاطری که حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم نقل میکنه، باید حدیث مکمل واضح باشه، راویایش ادنا خدشه نداشته باشه. عیب کسی را گفتن به این خاطر که برادر مسلمان دیگه متضرر نشوه بالکل درست است. دختر خیلی متدین دیندار، یک تیکه تقوا، او کسی او را طلبگار است که یک تیکه شرابی کبابی فاسق و فاجر است، بالکل گفته میتونی که برادرم دا او مناسب نیست. چرا اینی عمل داره؟ منظوری تو تحقیری از او نیست، منظوری تو است که این خواهر مسلمان باید از یک ظالم نجات پیدا کنه. دا اونجا نروه، در اینجا تو گناهگار نمیشی. برای ما این معامله درس میده که هر امر به خاطر رضای الله باشه، اگر دوستی باشه اگر دشمنی باشه، او مطلوب است، او تکمیل ایمان است. من حب لله و ابغض لله فقد استکمل ایمان. با کسی دوستی رابطه داری خب به خاطر رضای الله، هیچ نوع رشته دیگری نداری. و با کسی دشمنی داری خب به خاطر رضای الله. نمیکنه، راه الله را نگرفته، خلاف راه الله قدم میزنه، تو خودش دشمنی داری، نه برای تاوان رسانده، نه دو زده، نه دشنام داده، صرف به این خاطر که او دین نداره، از دین بیگانه است. بله صحابه می درسا را برای ما میده. کعب ابن مالک و هلال ابن امیه مراره ابن ربیع رضی الله عنهم 3 صحابی است. تا 50 روز صحابه کرام سلامش و علیک نمیگن. ما و شما در واقعات تیر کردیم. در باغ بچه کاکای خود کعب ابن مالک رضی الله عنه میره، سلام میپرته و علیک نمیکنه. اوی برش گریان میکنه، قسم میخوره که به الله قسم، الله و رسول دوست دارم. و بچه کاکا نکو. خو در 3م مرتبه میگه که والله اعلم، الله خود میدانه که تو دوست داری یا نه. الله اکبر. اسلام دین عمل است، دین نظریاتی نیست، خیالی نیست که در مفکوری ما یک چیزی باشه و خیر و خلاص. ما باید در عملی خود نشان بدیم که ما واقعا همینطور دین داریم. او صحابه بدن ببینیم بزرگترین و بهترین دوست خدا سلام به علیک نمیکنه. ای مردم، خود زمانی که آیت می آید توبه قبول میشه، بزرگترین صحابه، افضلترین صحابه، اشرفترین صحابه ابو بکر و عمر رضی الله عنه یکی با دیگه مسابقه داره که زود در خانه کعب ابن مالک رضی الله عنه برسه و بشارت شیرینی سرش بخوره. این ترک کلام، هجران، این به خاطر دیگه چیز نبود، فقط و فقط فرمانی کی الله و رسولش بود.
الله اکبر. کاش که ما در زندگی خودم اینطور یک معیار داشته باشیم، رابطه ما بچرخه فقط به خاطر کی؟ رضای الله تبارک و تعالی. ما خود نه، رضای الله را محور دوستی و دشمنی جور نکردیم. محور دوستی و دشمنی و شما باور به الله بکنه، اما مردمای خیلی نیک تنظیم خدا دانسته. اگر تو گلونی تام پاره میشه، جانی تام در راه اسلام میدی، باور به الله بکن اگر یک قرط آب برات بده. نه، چرا؟ در تنظیمش نیستی، در قومش نیستی، در خیلش نیستی، در منطقه و جغرافیش نیستی، با او سخن نمیگی. این معیار است برای ما، این محور دین ما به خود جور کردیم، ولی اسلامی طور نمیگه برای ما. بیس الاسم الفسوق بعد الایمان، خیلی بدنام است یک مسلمان. الله اکبر. الله خو همونطور کرامت مطلق انسان داده، او کرامت عمومی است که انسان سری سایر مخلوقات کدام امتیازی که الله برش داده، همین یک امتیاز بسش است که حاکم است، کلی کائنات الله برش محکوم است، استفاده کننده است دیگه، کلش چیزای استفاده شده است برای همین انسان، اگر کافر است اگر مسلمان است. ولی امتیاز دیگری که برای تو داده، تو را نام تا چی مانده؟ مسلم. اتور نظام، اتور دینی را پیروی میکنی که او دین واقعا تو را سعادت میبخشه، هم در دنیا هم در آخرت. یک کسی که نام اسلام سرش گذاشته شد، باز چقدر قدر و قیمت داره. قرآن کریم به این نکته اشاره میکنه که بیس الاسم الفسوق بعد الایمان، خیلی بد است پس از ایمان یک کسی که عقیده داره، الله را قبول داره، رسول را قبول داره، آخرت را قبول داره، بعد از او تو نام غلط برش میگذاری. این خیلی بد است، خیلی بد است. قرآن گفته بد است، الله گفته بد است. بیس الاسم الفسوق بعد الایمان. قرآن راه ها را بند نمیکنه. شاید ما در زندگی خود بسیار گپ از پیش ما خطا شده باشه، انسان هستیم، نمیفهمه، معلومات نداره، علم کافی قطعش نبوده، گپای کم و زیاد از پیشش در عمر تیر شده، اعمال کم و زیاد در عمر از پیش تیر شده. یگانه امتیاز نظام اسلام همیسته که هر جرم و جنایتی که داره راه بیرون رفتن برش داره. بعد از شنیدن همچو دستورات الله تبارک و تعالی، تو باید سابقه خود یک دفعه در ذهنت بیاری و خود اصلاح بکنی. و من لم یتب فاولئک هم الظالمون. کسی که آل رجوع نمیکنه از یه عمل زشت و بد خود که به هر کس نام غلط بگذاره، بعد از شنیدن قوانین الله، بعد از اینکه اهمیتی موضوع برش معلوم شد که چقدر مهم است در نظام اسلام، اینمی مردم ظالم است. این مردم واقعا دیگه ظلم کرد. چرا؟ حدود برات معلوم شد، پلوانا برات معلوم شد، همه چیز واضح شد، اما بازم تو رجوع نمی کنی، بازم تو اصلاح نمیشی. اینجاست که قرآن تو را این وقت ظالم معرفی میکنه. واقعیت است ما در زندگی خود نوعی گپا را تیر کردیم، از نگاه عقاید، از نگاه جرم، از نگاه گناه. و عده برادرای ما که یک دفعه سر احساسات میشه، قهر میشه، کلمات غلط استعمال میکنه، نعوذ بالله، گاهی در حق علما، گاهی در حق کتابا، گاهی در حق یک چیز دیگره. نه، کلا ای گپ قطعا نباشه. محبت با حدیث پیغمبر تو را وادار میسازه که در عمل نشان بدی که واقعا زندگی حدیثانه را پیش میبری، مطابق حدیث پیغمبر قدم میگذاری، هوش کنی که اعجاب نکنی، تکبر نکنی، خود کلام نتراشی. چرا؟ تحقیر کسی دیگه مستلزم قطعش تکبر است. ابن مسعود رضی الله عنه او نقل میکنه از پیغمبر علیه الصلاة والسلام: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر. داخل در جنت نمیشه کسی که در قلبش به اندازه یک ذره کبر باشه. او کبر امو گناهی است که خود میدانیم و میفهمیم. ابلیس لعین که از رحمت خاص الله محروم شد، مسئله چی بود؟ کبر بود. کبر بود. ابو جهل که از این نعمتهای بزرگ، از این دین واقعی محروم شد، چی بود؟ بگوی کبر بود. ابو لهب که کاکای پیغمبر بود،
و از این نعمت بزرگ اسلام محروم شد. چی بود؟ الله نکنه که دوستای ما یک دفعه ابلیس لعین در قلبش یک نوع اعجاب و خودپسندی و کبر اندازه که تو خود کلان نتراشی، مردم یک دم جهنمی فکر کنی، یک خود جنتی فکر کنی. نه، خوف داشته باش، دعا بکو، طلب بکو از الله که تو را ثابت و پایدار بگذاره سری عقیده توحید الله و روان شدن در سنت کی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم. چه مؤمنی واقعی اگر تو اخلاق داشتی، ای شاگرد مکتب در حلقه که داخل شده ای، اگر تو اخلاق داشتی، زبان نرم، لهجه نرم، تو قابل احترام شخصیت بودی، هر کسا مرتبه و مقامش می شناختی، او دکاندار، او کسبکار، او محصل، او شاگرد، ایره یقین بکو که قطع تو افراد دیگر جور میشه، افراد دیگر درست میشه، افراد دیگر قطع تو هماهنگ میشه. بالکل او درک میکنه همه روز تو الگو نمونه استی برش که همی آدم در درس قرآن شریک شده، در درس حدیث شریک شده، این دینمی مرکز میره، چه عملی داره، چه کرداری داره، در این کدام تغییرات و انقلاب آمده یا نه، شخصیت سابقیش مورد ارزیابی قرار میده. آلی تو را میبینه نماز نمیخواندی، آلی نماز میخوانی در 15 دقیقه خلاص نمیشه، به کسی سلام نمیدادی، آلی اول سلام تو میپرتی، به خاطری که کبر در پیشت پیش نشود. خوف الله در قلب توست. ما یقین دارم که مردم دین عملا میبینه، همین قسم که به گوش میشنوه در عملم در جستجوی گپ است. از همون خاطر ما او عده از دوستا و برادرایی که قطعا رابطه و تعلقه داره، همیشه امی آرزوی ماست که عمل کرده شما در بیرون و درون با ملت خود دل بسوزانی، عزت برش بده. ما تو واری بود، یک وقت ما تو هم قسم بودیم، نمیفهمیدیم، نمیدانستیم، هر کس نام میماندیم، هر کس لقب میدادیم، هر کس بد میگفتیم. ولی امروز که درک کردی واقعیت، در پالوی کتاب الله آمدی، حدیث پیغمبر به گوش خود شنیدی، واقعیت درک کردی، حالی میگی که افسوس کاش که از ابتدا ما اینجا می بودم، کاش که از ابتدا ما از این نعمت استفاده میکردم. برادر دیگه ما اینمی قسم انتظار داره. عمل کرد ما آینه است برای دیگران ما را میبینه. الحمدلله یکی از جمله بسیار خوشی یا اظهاری خوشی یا اظهار رضایتی که من از دوستا دارم همیسته، خصوصا اون طبقه جوانای ما که در درسای ما شریک هستن. الحمدلله ما گاهی بسیار در دلم همی ترچی میاد، برادرای جوانی ما میگه مولوی صاحب قاری صاحب بگو که رکوع را کمی کوتاه‌تر میکنه، سجده را کوتاه‌تر میکنه. در قلبم واقعیت از خوشی میاد که الحمدلله این جوان بیبی، این عصر بیبی، این محیط بیبی، این محول بیبی، این حرکت های کفری بیبی، این حرکت های فسق و فجور بیبی. و این جوانی ما در این سن حتی انتقاد ای داره که چرا تسبیحات کم خوانده میشه، یعنی نماز باشه. الله در عمرشان برکت کرده. ما الحمدلله در مرکز خواهرایی که درس میدم واقعا خواهرها در عمل ثابت کرده. نفر قطمه در موتر بالا میشه، برای ما میگم مولوی صاحب در کجاستی؟ من گفتم در فلان جای درس میگم. خوب یک تعداد خواهرها همونجا گمان میکنم یا شاگردای شماست. بله قسم برام یاد کرده، گفت مولوی صاحب به الله قسم همینطور روی به قبله شدیم دعا کردیم که الله اینطور خواهرها را در این وطن ما زیاد بساز که با این حجاب، با این تمکینی، با این وزن یک روز ما یاره در گپی غلط ندیدم. گفت حتی یک روز شنیدم تلاشی در یک راه بود، گفت خواهرها در بین خود گفت که بیا بریم، اگر چی ایران دور و دراز است خو اینجا تلاشیست، نه ما و شما از ایران نمیریم. گفتم اینطور در قلب در کابل اینطور مردم پیدا میشه دیگه. او دوستایی که قطعا اینجا در درس شریک است، در قرآن و حدیث شریک است، تقاضای ما همینطور است. بدگویی در هیچ مورد به هیچ کسی قطعا کرده نمیتونه. اوازه ها میره،
ما را مردم ملامت میکنه. در این روزه یک مولوی صاحب برام زنگ زد، مولوی صاحب تو علما را بد گفتی. الله اکبر، کلا قطعا. الله ما را نگاه کنه، ما یک عالم بد نمیگیم، اما کسی که نمایندگی حدیث پیغمبر میکنه، سخن پیغمبر بر ما نقل میکنه، ما او را بد بگویم. و این قدر محنت کشیده، این قدر عزت بر ما بخشیده، ولا کسی گفت که تو اینطور میگی. الله اکبر. ما گفتم مولوی صاحب الحمدلله بیانات ما، گفتاری ما، درسای ما خو شاید سی دی کست باشه، تو بشنو. بله ما یک معیار داریم مولوی صاحب، ایره انشالله تو میپذیری. ما یک معیار داریم، میلیارد عالمی که حدیث پیغمبر بر ما بیان میکنه، مسئله دین بیان میکنه، نگه که چشمی ماست، قلب ماست، توتی قلب ماست، وجود ماست. اما هر قدر علما که باشه، هر کسی که باشه، اگر یک سخنش خلاف حدیث پیغمبر ثابت شود، با سخنش نمیپذیرم. او قابل احترام است و شخصیت، ولی سخنش بپذیرم یا نه مولوی صاحب؟ گفت نه نپذیر. گفت خیلی خوب، گپ حل است. امی گپ راستی تا گفتی، کدام روز به مقتدیات گفتی؟ خنده کرد، گفت مولوی صاحب ما تو جرأت نداریم. ما گفتم نه، این گپ جرأت نیست، این فهماندن مردم است. این ملت آگاه شود که ما تاکه پشت سری امی گپی پدر تاکه ما و شما قبول داریم. ای مجمع، ای مجلس مسلمانان، بگوید تا وقتی که امر به معصیت چی نکرده، بگوید الله و رسولش نکرده. اما تو رسنه اگر پدر و مادر براتان امر کرد که خلاف سنت رسول الله، خلاف امر الله بود، میپذیری؟ الله اکبر. این دین میره میگه. ما برش گفتم که مولوی صاحب در حقیقت ما کل علما را پیروی میکنیم ان شاء الله، قول یک عالم ما نگذاشتیم. اگر موافقی کی باشه کتاب الله و سنت خمی گپ. چرا شما مسئولیت داری با ملت امی گپا را بگویه؟ ملت بیدار میشه، ملت هوشیار میشه، ملت درک میکنه واقعیت را که نزاع نیست، بدگویی نیست، دشمنی نیست، یکی با دیگه برادر هستیم. الحمدلله. ما گاهی در سری ترجمه اول دعایم بری کیست؟ با او کسی که مرا دشنام داده، با او کسی که قطعا دشمنی داره او اعلان میکنه من هیچ دشمنی قطعی کسی ندارم. میگم الله از این نعمت قرآن و حدیث هیچ مسلمان محروم نسازه. از او کده که سرسختترین دشمنی ماسته. الله کل گیره در ایرای حق بیاره. چرا ایرای حق است؟ ما کوشش به می خاطر میکنیم که مسلمانای ما در راه حق بیاید. خطایی، کمی، کوتاهی اگر در کدام جای موجود باشه او را ما نشاندهی کنیم. اگر در خودی ما موجود باشه در خودی ما نشاندهی کنیم. چقدر خوب. یک چوپان بخیزه بگویم مولوی صاحب بینی عمل تو اینطور است. یک کسی مرا گفت مولوی صاحب سری تا در رکوع خیلی پایین میبری. اون حدیث خونده نه قرآن خو برای من گفت بسر چشم الله تو را اجر بده. من خودم نمیدیدم، این تو برام گفتی الله برات اجر بده. چرا نه؟ یک کسی که عبادتی تو را اسلام میسازه خوشی را بکنی یا نه؟ دعا برش بکن. عبادتی تو اسلام شقتش. چرا؟ الله تبارک و تعالی ما و شما را توفیق بده که احترام و اکرام مسلمان داشته باشیم، خصوصا او کسایی که در طبقه بالای علم قرار دارند و کسایی که خدمت دین اسلام کرده، لقمه جور کرده، لقمه مسئله دینه برای تو پیش کرده، هر کدامش قابل احترام و عزت است. اما الله توفیق بده که خدمت از واره کرده بتانیم، صفت از واره کرده بتانیم، ما در راه روان شویم که امی علمای کرام از کی برای ما نقل کرده؟ از چراغ هدایت، از رهبر بزرگ بشریت کی؟ محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الشهيد
تمنى بنفسي الأبية وأمنية الحر لقيا المنية. تمنى بنفسي الأبية وأمنية الحر لقيا المنية. وداعا لنا لا وداعا له هو الحي إن شاء رب البرية. وداعا لنا لا وداعا له هو الحي إن شاء رب البرية. تمنى بنفسي الأبية وأمنية الحر لقيا المنية. تمنى بنفسي الأبية وأمنية الحر لقيا المنية. وداعا لنا لا وداعا له هو الحي إن شاء رب البرية. وداعا لنا لا وداعا له هو الحي إن شاء رب البرية. كأني به في الشرى واقفا يهاب العدا في الحصون دوية. كأني به في الشرى واقفا يهاب العدا في الحصون دوية. يقولون من أي فج أتى بأي شعار بأي هوية. يقولون من أي فج أتى بأي شعار بأي هوية. فلم يعرفوا أشرف الحسنيين ولم يعرفوا الجنة السرمدية. أتاكم كما الليث في عزمه فمن ذا سيوقف منكم مضية. أتاكم كما الليث في عزمه فمن ذا سيوقف منكم مضية. أتاكم مع الله في خطوه مع الله مع الله من مثل تلك المعية. لقد كان في بيته آمنا له بين أهله عيش هنية. لقد كان في بيته آمنا له بين أهله عيش هنية. صنوف المآكيل لو شاءها أتته بملعقة ذهبية. صنوف المآكيل لو شاءها أتته بملعقة ذهبية. يتيه اختيالا إذا ما مشى كمشي الملوك برجل حفية. يطيب التكبر قبل اللقاء ويوم الوغى تمدح النرجسية. يطيب التكبر قبل اللقاء ويوم الوغى تمدح النرجسية. رصاص العدا فوقه وابل ويصرخ فلتقبلي يا منيا. يخافون في وسط دبابة وما في يديه سوى بندقية. يخافون في وسط دبابة وما في يديه سوى بندقية. فما أنجب الجبن من حيلة سوى زرع لغم بكف خفية. فما أنجب الجبن من حيلة سوى زرع لغم بكف خفية. لكم هيعة الحرب لحن الفداء ونحن لنا الدف والسامرية. لكم هيعة الحرب لحن الفداء ونحن لنا الدف والسامرية. تنادون فخرا بإسلامكم ونفخار بالثورة العربية. تنادون فخرا بإسلامكم ونفخار بالثورة العربية. ونشكر للغرب إن أعلنوا فتحنا الصباح ملف القضية. أيا صاح من أين أزجي الأسى لفقدك أم للقلوب الشجية. أيا صاح من أين أزجي الأسى لفقدك أم للقلوب الشجية. فأمك تدعو بمحرابها تبل يديها الدموع النقية. تذكار
تقبيلكم رأسها تشم بقاياك ريحا زكية فداها دموع الورى كلهم ولا فوجعت بعدكم ببلية عزاؤك يا أم في راحل تمنيت والكل مثلي لقية عزاؤك يا أم في راحل تمنيت والكل مثلي لقيا إذا خلف المجد بناؤه فما مات إذ مات والروح حية إذا خلف المجد بناؤه فما مات إذ مات والروح حية تغالى الهدايا بأثمانها وفي الروح لله أغلى هدية تغالى الهدايا بأثمانها وفي الروح لله أغلى هدية وفي الروح لله أغلى هدية وفي الروح لله أغلى هدية رصاص العدا فوقه وابل ويصرخ فلتقبلي يا منية يخافون في وسط دبابة وما في يديه سوى بندقية وفي الروح لله أغلى هدية وفي الروح لله أغلى هدية وفي الروح لله أغلى هدية وفي الروح لله أغلى هدية. بسم الله الرحمن الرحيم فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأصدق الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. برادران و خواهران مسلمان، در مورد اهمیت عقیده اسلامی و ثمرات که بر این عقیده صحیحه مرتب می شود سخن داریم. عقیده اسلامی عقیده درستی است که از جانب الله تبارک و تعالی بالای بزرگترین اشخاص و افضلترین اشخاص که انبیاء علیهم السلام است نازل شده و امین وظیفه بزرگ انبیاء علیهم السلام بود که مردم خود طرف او دعوت داده. انبیاء علیهم السلام از اول تا آخره همه ایشان اولین دعوتشان تصحیح عقیده و دادن عقیده برای مردم بود. موضوع مشترک هم انبیاء علیهم السلام هم همین عقیده صحیح است که هر پیغمبر در وقت و زمان خود برای این که ذهنیت مردم خود درست بسازه، انگیزه در وجودشان پیدا شود که او انگیزه باعث ای شود که اعمال خوب و ثمربخش از او صادر شود. و واقعا عقیده صحیح راه نجات انسان مشخص می سازه، انسان به او مرتبه والای می رسانه که تصور آن نمیشه. الله تبارک و تعالی در آیه سوره نحل می فرماید ولقد بعثنا فی کل امت رسولا، ما فرستادیم در هر جماعت و طایفه پیغمبری را.
هر پیغمبر حامل پیام الله تبارک و تعالی می باشه. قرآن کریم در اینجا بیان ایره میکنه که انبیاء علیهم السلام تمام پیامهایش قرآن کریم در یک مرتبه نقل نمیکنه، ولی اهمترین موضوعی که انبیاء علیهم السلام اول او را دعوت داده و در بین همه انبیاء علیهم السلام مشترک بوده، او دعوت به سوی یکتاپرستی الله تبارک و تعالی و خاص ساختن عبادت به یک الله تبارک و تعالی بود که انبیاء علیهم السلام تلاش و کوشششان به این بود که مردم عبادت خود خاص برای یک الله تبارک و تعالی بسازه و عبادت خود برای کسی دیگر انجام نده. و امیر در اصطلاح شریعت به نام توحید الوهیت یاد میکنه، یعنی توحید در عبادت الله تبارک و تعالی که از جانب بنده صورت میگیره. اکثر مشرکین در زمان پیغمبر علیه السلام هم عقیده به توحید ربوبیت داشتند. الله تبارک و تعالی را خالق و مالک متصرف میدانستند، اما در انجام عبادات الله تبارک و تعالی را تنها نمیدانست. نزاع پیغمبر علیه السلام هم همراه مشرکین سری همین موضوع بوده و قرآن کریم وقتی بیان داستانهای انبیاء علیهم السلام را می کند، نزاع در بین انبیاء علیهم السلام و مردمش همین موضوع بوده که عبادت خاص نمی ساختن برای الله تبارک و تعالی. در پهلوی این که بعضیش الله را هیچ قبول نداشتن یا بعضی که داشتن لیکن عبادت مخصوص به الله نمی دانستن، الله تبارک و تعالی انبیاء علیهم السلام روان کرد تا این مردم آگاه بسازه و ثابت بکنه که عبادت خاصتا برای الله تبارک و تعالی است، نه برای کسی دیگه. در این آیت هم الله تبارک و تعالی زمان حکایت از همه انبیا میکنه به طریق مجمل میفرما ولقد بعثنا فی کل امه، یقینا ما فرستادیم در هر جماعت و طایفه رسولا پیغمبره. البته مراد پیغمبران که شریعت برش جدید آمده او را به نام رسول یاد میکنه و کدام پیغمبری که شریعت سابقه را دعوت میده یا دعوت جدید برش نه آمده او را به نام نبی یاد میکنه. مفسرین کرام در اینجا یا مراد از رسول نبی را گرفته، مطلق دعوت دهنده، برابر گپ است که او دعوت جدید نازل شده باشه یا دعوت پیغمبر سابقه باشه، او را احیا کرده و او را از سر جدید زنده کنه به مردم برسانه. از خاطر مراد از رسول یا نبی است. یا اینجا مراد امتهایی که یقینا دعوت جدید برش داده شده، امو امتها را الله تبارک و تعالی بیان میکنه و این انبیاء علیهم السلام در رأس تبلیغ و پیام خود امی پیام به مردم خود داشته که ان اعبدوا الله، شما عبادت یک الله تبارک و تعالی را بکنی، عبادت الله را بکنی. واجتنبوا الطاغوت، خود از طاغوت نگاه کنی، کناره شوی از اینکه نعوذ بالله عبادت و تعظیم طاغوت شوه. هر چیزی که بناحق پرستش کرده میشه، حق پرستش نداشته باشه، او به نام طاغوت یاد میشه، به شرطی که او راضی به می عبادت یا پرستش باشه. در طول تاریخ همیشه مردم در اشیایی که الله تبارک و تعالی پیدا کرده، موجوداتی که الله خلق کرده، مردم موجودات مخلوق الله تبارک و تعالی را به حیث معبود خود قرار داده. کسی به آفتاب سجده کرده و او را معبود خود دانسته، کسی به مهتاب، کسی به شیطان نعوذ بالله، کسی حتی به درختها و سنگها و بتها، قسم قسم معبودای را در هر تاریخ مردم به زعم خود به خود ساخته و او را قابل تعظیم و قابل حاجت روایی قبول کردن. زیادتر موضوع شرکی که واقع شده و در عبادت شریک پیدا شده اکثر در طبقاتی که انبیاء علیهم السلام آمده، زیاد شرک در مورد اولیاء و صالحین و بزرگای دین در مورد ازوا واقع شده. مردم واره در مرتبه تقدیس داده و او را قابل احترام شمرده که مرتبه الوهیت برش قائل شده. مثل که الله تبارک و تعالی از قوم نوح علیه السلام حکایت میکنه و او مردم به اینمی که در او زمان بزرگای دین موجود بودن و عبادت الله تبارک و تعالی را زیاد میکردن، امی مردم چهره ها و تصویرهای امو مردمای بزرگ
و او مردمایی که نیک بودن از واره کشیده. او را به خاطر یادگار یا یادآوری این که یا عبادت الله تبارک و تعالی را زیاد میکردن، ما هم متوجه عبادت الله تبارک و تعالی شویم. لیکن به مرور زمان شیطان توانست نظریه ها و افکار مردم تغییر بده. یعنی اول در مرحله تعظیم قرار داد که یا قابل تعظیم هستند یا مردمایی بودند که خیلی نیک بودند، از او خاطر احترام از یا بر ما لازم است، چرا که یا بندگان نیک الله بود. اما بعد از مرور زمانه مردم دعوت به پرستش از کرده و به این عنوان که مردم خطا بده میگویند که به نزد الله تبارک و تعالی قدر و قیمت داره، منزلت و مقام داره. البته منزلت و مقامی که او الله تبارک و تعالی را مجبور میسازه نعوذ بالله که همه گپ امی بزرگای دین الله بپذیره. و از امی عنوان تقریبا در عصر حاضر ما به نام نازدانه ها که اکثر اولیای کرام مردم ما میگه که یا نازدانه است. اولاد زمان یک کسی نازدانه گفته میتونه که او اولاد ولو که شوخی بکنه، هر قدر بی ادبی بکنه، پدرش برایش چیزی نمیگه. زمانی که کسی برش میگه چرا ایره گپ نمیزنی یا تهدید نمیکنی، ادب نمیدی، میگه این نازدانه است. از امو خاطر است که اولاد نازدانه اگر شوخی میکنه، اگر او مخالفت امر پدر خود میکنه، اگر در ملک پدر هر نوع تصرف میکنه، هیچ چیزی پدر برش نمیگوید، به خاطر که او نازدانه است. تاسف در اینجاست که طبقه یک تعداد از مسلمانای ما، از طبقات مسلمانای ما قائل به ایستند که اولیای کرام یعنی بزرگای دین، آنانی که خب محکم پیروی از دین الله کردند و سنت رسول الله را مکمل محکم گرفته در زندگی خود عملی کردند، آنها را نازدانه قرار داده. فکر میکنن زمانی که ما ای اولیا را خوش بسازیم، اولیا میتونن بالای الله تبارک و تعالی گناه های ما را ببخشانه و سفارش ما را پیش الله تبارک و تعالی میکنه و این سفارش رد هم نمیشه، در حالی که الله تبارک و تعالی از هیچ کسی عاجز نیست. الله تبارک و تعالی به کسی نیاز نداره. خو لیکن مردم اینمی قسم عقیده را در مورد امی بزرگا داره. در او زمان هم مردم عبادت بتها را هم که میکردن نمیگفتن که ما مستقل عبادت بتها را میکنیم، بلکه میگفتن ما بتها را تعظیم میکنیم و این بتها به شکل ملائک است، مثل که مشرکین مکه قائل به ای بودن. و ملائک چون که از جمله مقربان و نزدیکان الله تبارک و تعالی است، ملائک از ما خوش میشه توسط اعمال ما و بعد از او سفارش ما را در پیش الله تبارک و تعالی میکنه و ما بخشیده میشیم. این او تصوری بود که قرآن کریم برای رد او آمد و این گپ ثابت کرد که کلی انبیاء علیهم السلام برای دعوت اینمی موضوع آمد که عبادت خالص برای الله تبارک و تعالی است و از طاغوت اجتناب شود. هر کسی که به ناحق پرستش کرده میشه از او خودداری کرده شود. او کسایی که واقعا به عبادت خود راضی هستند. انبیاء علیهم السلام اولیای کرام اگر کسی نعوذ بالله پرستش میکنه لیکن وا به عبادتشان راضی نیست و در جمله طاغوت شمردن نمیشه. معلوم شد که عقیده صحیح و سالم موضوع مشترک انبیاء علیهم السلام بود، بلکه تمام کتب الهی برای بیان امی عقیده و برای بیان آن چیزی که عقیده را باطل میسازه یا عقیده را نقصان ازش پیدا میکنه، کتابای الله تبارک و تعالی برای وضاحت و بیان امی امر آمده. معلوم شد که عقیده اسلامی اهمیت خیلی بسزای داره او واقعا هم عقیده اسلامی اهمیت بیشتری داره. الله تبارک و تعالی در جای دیگری هم میفرمه و ما ارسلنا من قبلک من رسول، نفرستادیم پیش از توی پیغمبر علیه السلام هیچ پیغمبری را الا نوحی الیه، مگر ما وحی کردیم بسوی امی پیغمبر انه لا اله الا انا، که نیست لایق پرستش و بندگی، یعنی نیست لایق عبادت و بندگی الا انا بجز از ما. الله تبارک و تعالی میفرمه فعبدون، زمانی که لیاقت پرستش و بندگی را کسی دیگری نداره پس مستحق عبادت تنها الله تبارک و تعالی است و عبادت تنها برای الله تبارک و تعالی صورت بگیره. همچنان انبیاء علیهم السلام هر کدام به طور جداگانه هم دعوت را به سوی توحید الله تبارک و تعالی داده.
الله تبارک و تعالی در سوره اعراف از چند تن از انبیاء علیهم السلام حکایت میکنه. در اونجا دعوت نوح علیه السلام، هود علیه السلام، صالح و شعیب علیه السلام و باقی انبیاء علیهم السلام امی دعوتش بوده. قرآن کریم از وا حکایت میکنه. هر کدام این کلمات به قوم خود اول پیشنهادشان بود که یا قوم اعبدوا الله، ای قوم ما عبادت یک الله را بکنه، ما لکم من اله غیره، نیست برای شما معبود غیر از الله تبارک و تعالی. به طریق انفراد هر پیغمبر قوم خدا امی قسم دعوت داده. از این موضوع معلوم میشه که هر پیغمبر اولین آوازش برای قوم خود، برای امت خود امی بوده که ای مردم عبادت یک الله تبارک و تعالی را بکنید. عبادت یک الله تبارک و تعالی امر ضروری بوده. زمانی که شرک شایع شد، زمانی که مردم نعوذ بالله در عبادت الله شریک مقرر کردن، الله تبارک و تعالی انبیاء علیهم السلام برای بیان همین موضوع روان کرد. الله در کتاب خود میفرماید که الله تبارک و تعالی میفرماید در سوره بقره کان الناس امتا واحده، بود مردم یک امت، یعنی یک دین داشتن. فبعث الله النبیین، پس روان کرد الله تبارک و تعالی انبیاء علیهم السلام مبشرین که خوش خبری میدادن، بشارت میدادن کسانی که دعوت انبیاء علیهم السلام میپذیره و با منهجشان روان میشه، و منذرین و بیم دهندگان برای آنانی که خلاف ورزی از این دعوت انبیاء علیهم السلام میکنن. ابن عباس رضی الله عنهما رئیس المفسرین میفرماید کان بین نوح و آدم 10 قرون، ده بین نوح و آدم علیهم السلام 10 قرن بود، كلهم على شریعت من الحق، تمامیشان به یک راه، یعنی به یک منهج از حق بودن، راه خلاف در او موجود نبود. فاختلفوا، پس امی اولاد آدم علیه السلام و اولاد نوح علیه السلام اختلاف شروع کردن. فبعث الله النبیین، ای آیت مصداق اونمو حالت است که الله انبیاء علیهم السلام روان کرد، به خاطری که مردم از این تفرقه و اختلاف نجات بدن، تبلیغ بکنه که راه رسیدن برای الله تبارک و تعالی یکی است، ذاتی که قابل پرستش و بندگی یکی است، هیچ کسی دیگه لیاقت بندگی و پرستش نداره. در تمام تاریخ بشریت عقیده سالم و توحید خالص این سبب نجات اقوام گشته، خلاف از این سبب هلاکت قوم های گذشته شده. الله تبارک و تعالی برای ازی که عقیده صحیح سبب نجات است، در دیگر جای می فرماید سوره بقره اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله فقد استمسک بالعروة الوثقى، کسی که انکار میورزه به طاغوت، یعنی هر کسی که لیاقت بندگی را نداره، به ناحق خود نعوذ بالله معبود جور کرده، مردم او را پرستش میکنه و او به امو پرستش راضی است. الله میفرماید کسی که از این طور طاغوتا انکار میکنه، یعنی واره تعظیم نمیکنه، واره بندگی نمیکنه، پرستش نمیکنه، واره تعظیم نمیکنه، واره بندگی نمیکنه، پرستش نمیکنه، و یؤمن بالله، و عقیده به یک الله تبارک و تعالی داره، یعنی ایمان و تصدیق و باور به یک الله داره که مستحق عبادت تنها الله است. فقد استمسک بالعروة الوثقى، یقینا چنگ زده ای آدم به او حلقه که الوثقى خیلی محکم است، لانفصام لها، که نیست برای او حلقه جدا شدن و قطع شدن. الله تبارک و تعالی در اینجا عقیده توحید راه نجات برای تمام بشریت بیان کرده، در صورتی که امیر راه توحید در ضمن خود ایره داشته باشه که انکار از طاغوت شود. یک تعداد از برادرای مسلمان و خواهرای مسلمان ما با وصفی که اقرار به یکتاپرستی الله تبارک و تعالی دارند، لیکن در پهلوی از او آن چیزی که خالص برای الله تبارک و تعالی است برای مخلوق هم قائل هستند. امو قسمی که از الله خوف دارن از مخلوق هم خوف می داشته باشند، و امو قسم که طمع دارن به الله تبارک و تعالی به مخلوق هم طمع داره. امو قسم علمی که به الله ثابت میکنه به مخلوق الله هم ثابت میکنه. امو قسم تصرفی که به الله ثابت میکنه به مخلوق الله هم ثابت میکنه. ما و شما مشاهده میکنیم زمانی که پای ما میلخشه، اکثر مردم ما آواز میده به یکی از بزرگان دین، به پیغمبر، به اولیا. کسی میگه یا پیغمبر،
کسی میگه یا پیرانی پیر یا سخی صاحب، همچو کلمات را در وقت مشکل خود هم یا میگویند، در حالی که با گفتن این کلمه ها یقینا مخلوق الله را با الله شریک کردن است. چرا؟ به خاطر کسی در این طور موقعی که در مشکل دچار شده آواز میده، ندا میکنه، چند امری که خلاف شرع است مرتکب میشه. اول امر که خلاف شرع است که عقیده است که آواز مرا امو بزرگ و امو پیغمبر یا هر کسی که است بدون وسیله بدون کدام واسطه میشنوه. و یکی دوم است که او حالت مرا فی الحال مشاهده میکنه و مرا میبینه که دوچار مشکل شده ایم. دو سوم باز امو میتونه مرا از مشکل بدون اسباب و واسطه و وسیله نجات بده. حالان که مشکل کسی را بلا وسیله حل کردن و از حال کسی بدون واسطه و وسیله خبر شدن و همچنان آواز کسی را بلا واسطه و وسیله شنیدن صفت الله تبارک و تعالی است. مخلوق این قسم صفت نداره، لیکن با تاسف امروز مسلمانای ما همچو عقیده را دارنده است و ایرا حتی فکر میکنه که ما بسیار تعظیم یکی از بزرگا را کردیم. اگر کسی از این کار میکنه او طور مردم یا متهم میسازه و مردم بد میگه یا اولیاء را قبول ندارن، حالان که ولی بری خود مرتبه و مقام داره. الله در بعض اوقات کرامت در دستش صادر میکنه، یعنی امری که خلاف عادت است از دست از او صادر میشه تا که تصدیق کرامت از او شوه، یعنی الله برش عزت میده. صادر کردنی امی امر خارق العاده الله تبارک و تعالی است. تمام علمای امت اجماع داره به اینکه معجزه و کرامت اردوش امور خارق العاده است، لیکن اختیارش در پیش الله تبارک و تعالی است. الله تبارک و تعالی او را صادر میکنه. اختیارش برای پیغمبر و برای ولی نیست، بلکه الله تبارک و تعالی تا اذن نکنه الله صادر نکنه پیغمبر و ولی نمیتونه. از همون خاطر است که یک تعداد مردم ما به همچو عقاید مبتلا شده، در حالی که توحید الله تبارک و تعالی را گذاشته و میروند نعوذ بالله شرک مرتکب میشن. او شرک اونمو گناهی هست که الله تبارک و تعالی تمام اعمال نیک انسان توسط از او از بین میبره. ولیکن عقیده زمان درست میشه که موافق باشه با او وحی که الله به انبیاء علیهم السلام خود روان کرده، یعنی پیغمبر امو عقیده را بیان کرده باشه و عقیده را تشریح کرده باشه و نمو عقیده است که انسان نجات میده و هم در دنیا و هم در آخرت. عقیده صحیحه مال و خون یک انسان در دنیا محفوظ میسازه و حرام میسازه که کسی که این عقیده را داشته باشه سرش تجاوز شوه، یا در مالش یا در آبرویش، یا است که حق از او را کسی بستانه. الله تبارک و تعالی اینمی عقیده را سبب حفاظت تمام آبرو و عزت و مال و نفسش جور کرده. پیغمبر علیه الصلاة و السلام در یک حدیثی که امام مسلم رحمت الله علیه نقل میکنه میفرماید امرت ان اقاتل الناس، ما مامور شدیم که جنگ بکنم با امرای مردم حتی یقولوا تا که بگویند لا اله الا الله فاذا قالوها حسموا مني دماءهم و اموالهم الا بحقها. در این حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم ثمره و اهمیت عقیده را برای ما واضح میسازه. میفرماید که ما مامور شدیم که جنگ بکنم با امرای مردم، یعنی مردمی که زیر نظام الله تبارک و تعالی نمیه، مردم در راه غلط دعوت میده. انبیاء علیهم السلام برای راهنمایی از او آمده. در صورتی که دعوت انبیاء علیهم السلام پذیرفته نمیشه، موضوع جنگ یا مجادله قطع از او شروع میشه. پیغمبر علیه السلام با قوم مجادله و جنگ داره تا او وقتی که مردم عقیده توحید الله را پیدا کنه، به یک الله حاکمیت قائل شوه، الله را معبود خود بدانه و از بندگی مخلوق خود بکشه، به بندگی خالق خود بپیونده. از او خاطر پیغمبر علیه السلام میگه حتی یقولوا لا اله الا الله، یعنی تا وقتی این کلمه را به زبان نگفته و در دل باور نکرده، ثمرات و نتایج از اعضای از او معلوم نشده، پیغمبر علیه السلام قطعی طور مردم جنگ داره. خو زمانی که بگوین که لا اله الا الله
پیغمبر علیه السلام میگه فیضا قالوها عصموا منی دماءهم و اموالهم، از من نگاه میکنه خونهای خدا و مالهای خدا الا بحقها، مگر به حق امی کلمه که اگر وا مخالفت بکنه باز مال و جانشان به امن نیست. یعنی حق کلمه است که مردمایی که نعوذ بالله قتل نفس میکنه، با ناحق تجاوز میکنه، کسی را قتل میکنه، در اون صورت خون از او چیست هدر میشه که از طرف حکومت اسلامی قانون قصاص سرش جاری میشه. و همچنان اگر مرتکب زنا میشه سنگسار میشه. البته به حق کلمه است. چرا؟ امی شریعت امی حکم کرده که کسی مرتکب این جنایات میشه دیگه خونش یا نفسش هدر میشه، از طریق حکومت اسلامی جزایی که مقرر شده سرش نافذ میشه. و همچنان مال، یعنی مال کسی که عقیده توحید الله را پیدا کرد، این کلمه توحید الله را به زبان راند، او محفوظ میشه، یعنی مال از او مسئول میشه، مگر به حقش اگر کافر باشه آلی نمیپذیره ایمانه، مال از این غنیمت گرفته میشه، باز مسئول نیسته. پس ایام به حق کلمه نفس و مال از بین میره، وگرنه توسط اگر کسی کلمه را بگویه مالش و خونش مکمل مسئول میشه. در یک حدیث دیگه پیغمبر علیه السلام میفرما من قال لا اله الا الله و کفر بما یعبد من دون الله، کسی که گفت لا اله الا الله را و انکار ورزید از آن چیزی که عبادت کرده میشه بغیر از الله تبارک و تعالی، حرم ماله و دمه، حرام کرده شده مالش و دمش و حسابه علی الله. بعد از او که در قلب آیایی ایمانی واقعی داره یا نداره، او محاسبش بالای الله تبارک و تعالی است. لیکن زمانی که در زبان کلمه را راند دیگه این قابل تعرض نیست، کسی سرش تعرض نمیده. امی عقیده صحیح است که سبب نجات در روز قیامت میشه. الله تبارک و تعالی کسی که عقیده توحید الله را پیدا کرد، الله تبارک و تعالی او مردم را بخشش میکنه و امن میده. الله تبارک و تعالی میفرما من عمل عملا صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. کسی که عمل درست یعنی خالص برای الله و موافق سنت رسول الله را انجام میده، چی مرد باشه و چی زن، در حالی که او عقیده توحید الله را داشته باشه، ایمان کامل داشته باشه، الله میگه ما او را حیات میبخشم، یعنی حیات خیلی درست و پسندیده. در زندگی دنیا هم الله تبارک و تعالی برش حیات طیبه نصیب میکنه. زندگی طیب اونموسته که انسان در چوکاتی که الله تبارک و تعالی برش مشخص کرده در داخل او چوکات زندگی بکنه و تمام عمرش زیر فرمان الله تبارک و تعالی تیر شوه. و الله میگه که ما پاداشی مردم میدیم به بهتر از آن چیزی که عمل میکردن. برکت ایمان و عقیده است که عمل بنده مؤمن چی مرد باشه یا چی زن، الله تبارک و تعالی به بهتر اجر تبدیل میکنه از آن چیزی که یا انجام دادن. این همه برکت امی کلمه لا اله الا الله است. و پیغمبر علیه السلام در یک حدیث میفرما، انس رضی الله عنه که امام ترمذی رحمت الله علیه نقل کرده و او را حدیث حسن گفته، میفرما پیغمبر علیه السلام قال الله تعالی، الله تبارک و تعالی میفرما، یعنی حدیث قدسی است، یا ابن آدم، ای اولاد آدم علیه السلام، لو اتیتنی بقراب الارض خطایا، اگر تو بیایی، لو اتیتنی، اگر تو بیایی بقراب الارض، به اندازه زمین خطایا گناها، ثم لقیتنی، بعد از تو روبرو شوی، امرای ما لا تشرک بی شیئا، که تو شرک نورزیده باشی امرای ما هیچ چیزی را، لا اتیتک بقرابها مغفرتا، من به مقدار امی زمین به مغفرت برای تو میایم. ببینید در این حدیث پیغمبر علیه السلام میفرما که به مقدار زمین، قراب میگه پوری زمین، آن چیزی که این نزدیک پوری زمین است. امی قدر گناه ها هم کرده باشی، الله تبارک و تعالی امی قدر اگر شرطش است که شرک نکرده باشی و عقیده توحید الله تبارک و تعالی را داشته باشی، الله تبارک و تعالی به می مقدار به مغفرت آمدن میکنه و ای را میبخشه. معلوم شد که عقیده صحیحه سبب نجات انسان است از همه گناه ها
ولیکن شرک از جمله او اموری است که همه اعمال صالحه انسان برباد می سازه. الله تبارک و تعالی می فرماید یوم لا ینفع مال ولا بنون، روزی که نفع نمیده نه مال و نه اولاد انسان، الا من اتى الله، مگر کسی که بیاد پیش الله تبارک و تعالی بقلب سلیم، با او دلی که بالکل سالم باشه از شرک، یعنی نقصان شرک، خلل شرک و عقیده دایش نباشه. ابن قیم رحمت الله علیه در معنای حدیث عتبان رضی الله عنه میگه که برای اهل توحید محض عفو کرده میشه، اما توحیدی که شرک قطعش یک جا نکرده باشه، اون چیزی را که با دیگه کس به این مقدار عفو کرده شدن نمی باشه. از امو خاطر است اگر کسی به عقیده توحید الله تبارک و تعالی راسته شد، الله تبارک و تعالی مغفرتای برش نصیب میکنه که به کسی دیگری نصیب نشده. الله تبارک و تعالی در جای دیگه می فرماید به خاطری که شرک سبب بربادی کل اعمال صالحه انسان است، الله می فرماید ولقد اوحی الیک و الی الذین من قبلک، ای پیغمبر علیه الصلاة و السلام وحی کرد، یقینا وحی کرده شده به سوی تو و به سوی او کسانی که پیش از تو بودن، از انبیا علیهم الصلاة و السلام، یعنی این دستور عام بوده، هم برای تو و هم برای انبیا علیهم السلام داده شده. لئن اشرکت، اگر تو شرک ورزیدی، لیحبطن عملک، خامخا برباد میگردد عمل تو. با پیغمبر علیه السلام وقتی الله این خطاب میکنه که اگر تو شرک ورزیدی عمل تو برباد میشه، در حالی که پیغمبر علیه السلام مسئول است، معصوم است، هیچ نوع گناه از او صادر شدن نمیتونه. اما الله تبارک و تعالی وقتی پیغمبری خود مخاطب به این امر قرار میده، این بسیار سخت تکان دهنده امر برای امت است، چرا که وقتی پیغمبر هم اگر مرتکب شرک شوه الله عملش باطل و برباد میگردانه، پس ما امت پیغمبر علیه السلام اگر مرتکب شرک شویم کدام عمل ما باقی میمانه؟ الله خود میفرماید ولا تکونن من الخاسرین، تو از جمله کسانی میگردی که مکمل تاوان کرده ای. چقدر سخت است یک انسان اعمال نیک در تمام عمر خود انجام میده اما باز مرتکب شرک میشه، همه اعمال انسان برباد میشه. چقدر مهم گپ است و چقدر مهم است که ما سری ملت مظلوم خود دلسوزی بکنیم، ببینیم از حال مردم خود آگاه شویم. مردم ما با وصفی که از یک طرف تلاوت قرآن میکنن، از طرف دیگه نمازها 5 وقت به جماعت در مسجدها با تمام سختی ها در مسجدها میروند، امی قسم حج میکنن، زکات میدن، روزه ها میگیرن، یعنی اعمال دین به تمام سختی انجام میده، ولی با تاسف زمانی میبینی که در عقیدهش حتما شرک وجود داره، قسم به غیر الله عام رواج شده، اگرچه این شرک اصغر است لیکن متصرف دانستن اولیاء بزرگان دین و واره نعوذ بالله متصرفین مناطق مقرر کردن که برای فلان منطقه فلان ولی متصرفیش است، یا است که او علم غیب داره، از حالات ما خبر داره، یا است که او حاجت روایی میکنه، یا است که او شفا داده میتونه، یک نوع اسبابی هم در بین وجود نداشته باشه، یا همه شرک است. استمداد طلب کردن از غیر الله تبارک و تعالی شرک است. قرآن کریم در سوره فاتحه و ایاک نستعین در هر رکعت نماز خود ما و شما تکرار میکنیم، یا الله از تو خاص مدد طلب میکنیم، خاص از تو مدد طلب میکنیم. البته مدد ما فوق الاسباب، آن چیزی که در توان انسان نیست، آن چیزی که در توان انسان است او را ما تحت الاسباب میگه و طلب کردن از او هیچ کدام پروایی نداره، درست است، بلکه دنیا محور بقایش و تعمیرش بینمی احتیاجات است که یکی از دیگه سوال میکنیم. اما اموری که از طاقت بشر بالاست، حتی اسباب و وسیله وجود نداره و تو را طلب میکنی از غیر الله تبارک و تعالی، این شرک صریح است. ببینیم که حالی کسی که از دنیا وفات میکنه، ریش سفید ما را ببینی که 60 تا 70 سال عمرش تیر شده و زمان وفات خود حتی در جان کندن هم آواز میده که یا پیرانی پیر صاحب سر حالم رحم بکو، یا پیرانی پیر صاحب، یا سخی صاحب. امی قسم مردمایی هستند که کسی به فاطمه زهرا رضی الله عنها، کسی به حسین رضی الله عنه، کسی به علی رضی الله عنه، کسی به بزرگای دین دیگر امی قسم آواز میده حتی در حالت جان کندن. چقدر حالت اسفناک است، چقدر سخت است
که یک مؤمن کل عمر خود در عبادت الله تیر میکنه اما عقیده شرک داشته باشه و نظر به مصداق این آیت قرآنی کریم که الله تبارک و تعالی پیغمبر خدا مخاطب قرار میده که اگر تو شرک ورزیدی عملی تو برباد میشه، کل اعمال یک انسان از بین میره. چقدر مهم است تا که ما دل نسوزاریم سری امی ملت بیچاره که سالها محنت در عبادت الله میکشند اما عقیده صحیح برشان بیان نشده. اینطور نیست که مردم ما عقیده صحیح دوست نداره، هر کدام تلاش داره، هر کدام در صدد عزیز که ما عقیده ما موافق کتاب الله تبارک و تعالی، سنت رسول الله، مطابق امو طریقه سلف صالح ما، صحابه کرام، تابعین، تبع تابعین جور شوه و ما راه غلط را نپیماییم. ولی با تاسف در مورد عقیده علمای ما مسئولیت خدا ادا نمیکنه و این امر خیلی بزرگ است. به نزد الله تبارک و تعالی همه ما علما مسئول هستیم، چرا که مردم ما درک کرده نمیتونه. به مردم باید نمایان شوه، به مردم وضاحت داده شوه. الله تبارک و تعالی در مورد شرک میفرماید که ان الله لا یغفر ان یشرک به، الله مغفرت نمیکنه که شرک کرده شوه امرای الله تبارک و تعالی. و یغفر ما دون ذلك لمن یشاء، بخشش میکنه الله تبارک و تعالی بغیر از شرک دیگه همه چیز برای کسی که الله بخواه، یعنی به کسی که الله میخواه غیر از شرک بخشش میکنه. معلوم شد هر گناه دیگه در مشیت الله تبارک و تعالی تعلق داره. یعنی اگر چی تو توبه نکرده باشی، اگر دزدی است، اگر زنا است، اگر قمار است، اگر غیبت است، اگر دروغ است، الله تبارک و تعالی او را معاف میکنه، در مشیتش قرار داره. اگر خواست معاف میکنه ولو که تو توبه نکشیده. اما شرک گناهی است که الله بدون توبه بخشش نمیکنه. پس ما ببینیم گناه های دیگر اگر ما توبه نکشیم بازم این امید هست که الله کریم و رحیم است، میخواه که بخشش کنه، چرا در مشیتش تعلق داره. اما شرک الله بدون توبه نمی بخشه. زمانی که یک بنده در عمر خود تا آخری عمر از شرک توبه نمی کنه، دست نمی کشه، بلکه تمام عمر در شرک ملوث و مبتلا است، زمانی که از دنیا می روه چی قطع خود داشته باشه، ولو که هر قدر اعمال نیک انجام داده باشه، او اعمال نیک به نزد الله تبارک و تعالی قدر و قیمت نداره. پس معلوم شد که عقیده صحیحه چقدر اهمیت به سزای داره. الله تبارک و تعالی در جای دیگه می فرماید الذين آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. و کسانی که ایمان آوردن، یعنی ایمانی که موافق تشریح قرآن کریم است و ایمانی که قرآن بیان کرده او طور ایمان آوردن. ولم یلبسوا ایمانهم بظلم، مختلط نساخته باشند، نامیخته باشند ایمان خدا به امرای ظلم. این مردمایی است که الله میگه برای ازیا امن است، امن در دنیا و امن در آخرت و هم یهتدون، یعنی در روز قیامت امن است برایشان از عذاب الله و هم یهتدون، یاستن راهیاب در دنیا. الله تبارک و تعالی در اینجا بیان کرد که کسی که ایمان خدا نامیخته باشه به ظلم، مراد ظلم شرک است. چرا صحابه کرام وقتی که آیت شنیدن بسیار وحشت زده شدن، چرا؟ به خاطری که ظلم مطلقی تجاوز میگه، خلاف حق ادناترین تغییر به نام ظلم یاد میکنه. لیکن اوی طور ظلم خازر کس خامخا در تمام عمر صورت میگیره، برای ازو خیر امن نیست. پیغمبر علیه الصلاة والسلام به صحابه ای را واضح کرد که شما مراد ظلم شناخته، ظلم شرک گفته. مثل که لقمان حکیم برای پسر خود میگه یا بنیه لا تشرک بالله، ای بچگکم تو شرک به امرای الله تبارک و تعالی نیاری، یعنی امرای الله شریک نسازی. چرا؟ این شرک لظلم عظیم، یقینا شرک ظلم خیلی بزرگ است. از شرک در ظلم بزرگ نیست. چرا؟ حق الله را نعوذ بالله تو میگیری با بنده میدی، بنده را با الله برابر میکنی، مخلوق با خالق برابر میکنی، عاجز با مقتدر برابر میکنی. تعجب در اینجاست. و ذاتی که همیشه است و او ذاتی که فانیس اول نبوده و آخر هم نیست میشه، تا که پس الله تبارک و تعالی او را زنده کنه، او را با او برابر میکنی، چه انسان باشه، چه ملک باشه، چه پیغمبر باشه، چه ولی باشه. در یکی از صفات الله تبارک و تعالی تو امرای از او شریک بسازی، این شرک است. از او خاطر پیغمبر علیه السلام وضاحت داد
که مراد از ظلم شرک است و اینجا کسی که ایمان خدا آمیخته با شرک ساخته باشه این مردم ها امن برشان در روز قیامت نیست و در دنیا هدایت یافته نیست. معلوم شد که کسی راه یاب در دنیاست و در راه هدایت روان است که مرتکب شرک نشده باشه و در روز آخرت امن برای کسانی است که و ایمان خدا با شرک نامیخته باشه. از این معلوم شد برای ما که کسی مرتکب شرک شوه و برایشان امن در روز قیامت نیست. در جای دیگر الله تبارک و تعالی می فرماید لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مریم. یقینا کافر شدن او کسانی که گفتن یقینا الله امو مسیح بچه مریم بیبی است. عیسی علیه السلام پسر مریم بیبی را نصارا بعضشان نعوذ بالله عین الله می دانستند، یعنی ذاتی که لایق عبادت است عیسی علیه السلام می دانستند. از امو خاطر الله تبارک و تعالی کفر ازوار در اینجا بیان میکنه که وا کافر شدن با این گفتهشان. و قال المسیح، تعجب در اینجاست که کسانی که مسیح نعوذ بالله الله میگه و خود مسیح اعلان میکنه و قال المسیح یا بنی اسرائیل، ای اولاد یعقوب علیه السلام اعبدوا الله ربی و ربکم، عبادت یک الله را بکنی که پروردگار مالک و متصرف ما هم است و از شما هم است. چطور دلیل قوی را ارائه میکنه؟ چطور شده میتونه ما معبود بگردم در حالی که مالک و متصرف ما الله تبارک و تعالی است؟ من عاجز به الله تبارک و تعالی هستم. و ربکم، عبادت پر مالک و متصرف خدا که او مالک شما هم است. انه من یشرک، چقدر اعلان قوی است. عیسی علیه السلام میگه یقینا کسی که شرک میورزه بالله بامرای الله تبارک و تعالی فقد حرم الله علیه الجنه، یقینا حرام ساخته الله تبارک و تعالی بالای او تر آدم جنته و مأواه النار، جای از او آتش جهنم است و ما للظالمین من انصار، برای او کسانی که مشرک است هیچ کسی امداد کننده نیست که اونجا مددش بکنه از هیچ نگاه، چرا اعمالشان برباد شده در دنیا و اعوانشان اونجا به دردشان نمیخوره به خاطری که وا شرک ورزیدن. حالی ببینیم عیسی علیه السلام پیغمبر است، واقعا از اون معجزه های خیلی ناشنا دیده شده، مثلا مرده را زنده میکرد، مرض پیس جور میشد و همچنان کوری مادرزاد بینا میشد. اگرچه او به طریق معجزه بود الله تبارک و تعالی او را صادر میکرد، اما به دست عیسی علیه السلام است. از امو خاطر مردم در اشتباه افتادن، عیسی علیه السلام عین الله قرار دادن یا بعضشان ابن الله برشان میگفتن. الله تبارک و تعالی واره خطاب کفر کرد که یا کافر شدن، در حالی که خود عیسی علیه السلام مردم این دعوت نداده بود. امروز برادرای مسلمان ما باید خوب بدانند که این بزرگای دین ما، این اولیای کرام در هر گوشه و کناری که است، اگر علی رضی الله عنه است، اگر حسین است، اگر شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه است یا اشخاص دیگر نیک است و اولیای کرام است و هیچ وقت به این تعظیم که از حد گذشته است قائل نیستند و راضی نیستند و همیشه دعوت به سوی توحید و یکتاپرستی الله دادند. لیکن مردم است که واره مقام و منزلت بالاتر از انسان بودنش، از ولی بودنش میده و این در دین وجود نداره. از امو خاطر است چیزی که خیلی ضرور است برای ما و امر حیاتی داره، خیلی اهمیت داره امیسته که ما عقیده خود درست بسازیم. عقیده زمان درست میشه که ما با کتاب الله تبارک و تعالی بشینیم، بشنویم، با درس از او گوش بگیریم که قرآن در مورد عقیده برای ما چی گفته و همچنان به کتب اهل سنت و الجماعت که به منهج سلف صالحین نوشته شده و یا تدریس میشه برای از او گوش بمانیم که ما بدانیم که عقیده صحیح که پیغمبر علیه السلام برای صحابه تعلیم داده و صحابه به تابعین نقل کرده و تابعین به تبع تابعین و این عقیده سلسله به سلسله در بین امت موجود است. از اون طور عقیده معلومات کافی داشته باشیم که مبادا نعوذ بالله همه محنت ها و کوشش های ما برباد شوه و ما نعوذ بالله در خساره و تاوان واقع شویم. الله تبارک و تعالی توفیق بده همه این امت که متوجه عقیده خود شوند و رجوع بکنن به سوی کتاب الله تبارک و تعالی، به سوی علمای اهل سنت و الجماعت، آنانی که از قرآن و حدیث دفاع میکنه و به منهج سلف روان هستند، به منهج صحابه روان هستند، از واد مورد عقیده بازخواست کنند تا که عقیده صحیح پیدا کنند
تا نتیجه اعمالشان هم درست شود و هم سبب هدایت در دنیا و هم سبب امن از عذاب الله در قیامت شود. الله امچو عقیده را نصیب ما بکنه و ما و شما را توفیق عنایت بفرمایه. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتك یا ارحم الراحمین. بسم الله الرحمن الرحيم. فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله واصدق الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. ما در عصر قرار داریم که تعالیم ورزش های نظام مقدس اسلام فقط روی کاغذ و کتاب قرار داره. در میدان عمل همین ارزش ها و همین تعالیم والای نظام مقدس اسلام دیده نمیشه، خصوصا در بخش عقیده که مهمترین و اساسی ترین چیزی در زندگی یک مؤمن است. مستوای تعالیم عقیده به اندازه در درجه صفر قرار داره که برادران و خواهران مسلمان ما در طول عمر فقط در حالت طفلی خود آماده برفتن در مساجد است و در مساجد توسط ائمه مساجد برایشان بعضی کلمات تعلیم داده میشه که محض به او کلمات اکتفا میشه، به معنا مقصد و مفهوم او کلمات اشاره نمیشه. طفل ما در این حالت به فراگیری امی چند کلمه اکتفا نموده، بعد از آن نوبت نمیرسه به این که در مورد عقیده خود سوال بکنن. در مساجد توسط ائمه مساجد برای اطفال گفته میشه بنده کیستی و امت کیستی و به ملت کیستی، اما در مورد مقصد و معنا و مفهوم بندگی و امت بودن و ملت بودن هیچ چیزی تشریح نمیشه. با تأسف که مراکز علمی ما که مکاتب است، در مکاتب هم در بخش عقیده مضمون دلچسب و خیلی واضح وجود نداره. تا زمانی که یک کسی حتی از پوهنتون فارغ میشه، از عقیده اسلامی خود به جز از چند مفهوم سطحی را فرا گرفته می باشند، در مورد آن چیزی که اساس عقیده را تشکیل میده که او توحید و یکتاپرستی الله تبارک و تعالی است و صلاحیت تمام امور و اعمال موقوف به صحت و نمو عقیده است، امرای از یا چیزی موجود نمی باشه. مردم ما که اکثر زمینه تعلیم هم برش حاصل نشده، او مردم ها که مصروف به کارها هستند، در تمام عمر خود نوبت به این نمی رسه که زانو بزنن پیش عالم و حتی در مورد یگانگی الله تبارک و تعالی سوال شوه. از امو خاطر امروز همه انحرافات، همه بدبختی ها که در بخش عمل ما داریم، همه اش ناشی از فساد در عقیده است. بسیار حالت اسفبار و تأسف انگیز است که ملت ما بسیار دین دوست داره، محبت خیلی قوی با دین داره. حتی ما میبینیم از عقیده‌ای که خیلی ناقص است و حتی به اساس حکایات و
قصه ها بنا شده، آنقدر دفاع و پافشاری از این عقیده خود میکنه که از نفس خود و مال خود در این مورد دریغ نمیکنند. ولی عقیده صحیحه که توسط کتاب الله و سنت رسول الله ثابت شده باشه و واقعا ثمره و نتیجه درست داشته باشه، امرایشان وجود نداره. ما به این اراده و مقصد و نیت که این مردم دین دوست ما که محبت با دین خود داره، محبت با الله و رسول الله داره، چون در بخش عقیده معلومات خیلی ناقصی برشان داده شده و خود نتوانستند که در این مورد آرزوی خود تکمیل بکنه و خود در یک مقصد و مفهوم والا برسانه، با آن که مستوای علمی ما خیلی پایین است به نسبت او علمای بزرگ ما که در این را جهود کثیره، محنت‌ها و کاوش‌های خیلی قوی انجام داده، کتابای را تصنیف کرده و این موضوع را خیلی زیاد واضح ساخته. با آنها نمی رسیم، لیکن مسئولیت ایجاب میکنه که چیزی را برای امی ملت ستم دیده که سالها را در جنگ سپری کرده، موقع و زمینه تعلیم و فراگیری عقیده برشان میسر نشده، خواستیم از طریق بیانات چیزی را که کتاب الله و سنت رسول الله در بخش عقیده بیان کرده به این ملت محبوب خود تقدیم نماییم. از همه اولتر در مورد اهمیت عقیده باید ما گپ بزنیم که عقیده چقدر اهمیت داره در زندگی یک انسان. در حقیقت اعمال و افکار انسانی کلش موقوف به عقیده است. اگر کسی کاری را انجام میده یا ترک میکنه، به اساس یک انگیزه و فکری است که در درون وجود انسان قرار داره. پس اگر این فکر و انگیزه درست باشه، عمل درست انجام داده میشه. اگر این فاسد باشه، عمل و کردارهای که مرتب سری انگیزه میشه یا این عقیده میشه و فاسد میباشه. در حقیقت عقیده زیربنای یک تعمیر است و هیچگاه سقف بدون تهداب و اساس بدون استوانه برقرار باقی نمیمانه، بلکه سقوط میکنه. ما فی الحال کردارها و اعمال مسلمان ها را مشاهده میکنیم که چه قسم اعمال را انجام میده. علتش همین است که عقیده به طور کامل درست نشده، از او خاطر ثمرات و نتایجش هم همین قسم ناقص است. در حالی که در بخش عقیده اگر ما در اهمیتش نظر بکنیم، عقیده چیزی است که تمام امور زندگی انسان درست می سازه و در حقیقت یک کنترل کننده قوی بالای جسم و وجود انسان است. البته این ادعای ما روی کاغذ نیست، این ادعای ما خیالی نیست، این ادعای ما مشاهده میشه. جهان مشاهده کرده، لمس کرده، درک کرده. یگانه چیزی که مانع تمام جرایم و گناه ها میشه فقط عقیده است. ما به طور نمونه مثال داده میتونیم. دنیای فعلی ما دارنده تمام وسایل کنترلی است. یک دولت برای از اینکه امنیت در منطقه قائم شود، بخش‌های مختلف برای کنترل امنیت تعیین میکنند. بخش استخبارات، قوه امنیتی، لشکر و عسکر تربیه میکنند. از وسایل اعلام هم استفاده میکنه، لیکن باز هم دیده میشه که جرایم تا کدام حدی خیلی زیاد است. این واقعیت است که کنترل تمام جرایم و گناه ها توسط قوت‌های خارجی شده نمیتونه. مثل که جرایم توسط قوت‌های خارجی کنترل نمیشه، مثلا در یک دایره و دفتری که رشوت رواج پیدا کرده،
با وصفی که برش کمیسیون‌های بررسی رشوتخوری مقرر میشه، لیکن نمیتوانند رشوت ستانی را مانع شوند، به خاطر که و میتوانند از راه‌های خیلی پنهان و پوشیده از مرجعی که و اراده دارند رشوت بگیرند. یگانه چیزی که مانع همچو جرایم است او عقیده است. جهان امروزی با داشتن وسایل خیلی پیشرفته، وسایل جنگی، با استخبارات قوی، با پلیس قوی، با نیروهای مجهز، با کامراهای مجهز، نمیتونن جلوی جنایات بگیرن و نه امنیت قائم کرده میتونه. لیکن زمان مراجعه میکنیم به عصر پیغمبر صلی الله علیه و سلم که در اونجا دفتر و دیوان وجود نداشت، استخبارات وجود نداشت، لشکر قوی وجود نداشت، پلیس وجود نداشت، حتی محکمه ها دیده نمیشد تا او زمانی که پیغمبر علیه الصلاة و السلام دعوت میداد. اما ادناترین جرم در او زمان صورت نمی گرفت. علت همین بود که اونجا کار سر عقیده شده بود. اذهان صحابه کرام در بخش عقیده آنقدر مستحکم شده بود، در قلبشان باور به عقیده اسلامی ریشه‌ور شده بود که اگر جرم ناگهان هم صورت می گرفت، صحابه خود آماده می شدن که خود از جرم پاک بکنه. از امو خاطر ما می بینیم نمونه های خیلی بارز آمدن غامدیه رضی الله عنها در حالی که زنا را، عمل زنا را انجام داده و کسی هم سرش آگاهی نداره و این یک عملی است که اگر به پیش پیغمبر علیه الصلاة و السلام اظهار بکنه سبب بدنامی منطقه و خود میشه و هیچ انسان آماده به این نیست که خود را لکه‌دار بسازه و خود حقیر بشماره حتی مرتکب این قسم جرم شوه. لیکن چون عقیده آخرت در قلب او صحابیه مستحکم شده بود، میدانست عذاب الله تبارک و تعالی خیلی قوی است، از رسوایی دنیا کرده. از امو خاطر در پیش پیغمبر صلی الله علیه و سلم حاضر میشه و میگوید که یا رسول الله مرا پاک کو. پیغمبر علیه الصلاة و السلام اعراض میکنه، خوب باز اقرار میکنه. این داستانها را شما در کتابها مطالعه کرده. این گپی خیلی عادی نیست که یک کسی خود بیایه و تسلیم کنه خود به قانون اسلام تا که کدام جزایی که در قانون اسلام برش تعیین شده سرش جاری شود و او هم جزای سنگسار باشه، یعنی مرگ باشه. آیا فکر بکنیم یک شخصی که حتی آماده به مرگ هم است و مرگ هم در زیر سنگها که توسط مردم انداخته شود و زده شود و این عمل لکه‌دار هم است، چرا که عمل بدنامی هست، اما ترس الله تبارک و تعالی و ترس از عذاب الله تبارک و تعالی باعث بود به این که از این عملم الله تبارک و تعالی آگاست و اگر در دنیا جزای نبینم الله تبارک و تعالی در آخرت مرا جزا میده. از امو خاطر وادار شد به این که حضور پیدا کنه در پیش پیغمبر صلی الله علیه و سلم. نمونه دوم هم برایتان پیش کرده میتونم. آلی ببینیم که در او عصر پیغمبر علیه السلام احد پیدا نمیشه که حتی جرم در یک میدان و ساحه پنهان انجام بده. اما امروز با وصف اینقدر وسایل کنترلی چرا جرایم زیاد میشه؟ زمان پیغمبر علیه السلام دختر جوان بر شتر سوار شده مسافه خیلی دور میپیماید، احد نیست که برای از بین بردن عفت او تعرض بکنه یا در مورد از او ادنا نعوذ بالله نظر بد بکنه. همچنان در تمام میدانها امنیت آنقدر حاکم است که انسان تصور نمیتونه و در او معاشره ما میبینیم که چقدر
ایثار و فداکاری در اونجا غالب است که یک خانه فقیر یا شخص فقیر اگر دیده میشه، صحابه کرام هر کدام تلاش داره که او را با خود در خانه برده مشکل و حاجت از او را رفع بکنه، ولو که خود در حالت گرسنگی و در حالت فقر میگذرانه، لیکن نمیبینه که یک برادر مسلمانش در همچه حالت زندگی سپری بکنه. پیغمبر علیه الصلاة و السلام معاشره را به وجود آورده بود که دنیا نه به چشم دیده بود و نه نخواهد دید در آینده، و ای را دوست و دشمن اعتراف میکنه که او کدام مجتمع و معاشره بود. کلگی ای را درک میکنه که ای ثمره و نتیجه از کجا به دست آمده بود؟ از تعلیم درست عقیده صحیحه از طرف پیغمبر صلی الله علیه وسلم برای امی صحابه کرام. 13 سال متواتر پیغمبر علیه الصلاة و السلام در مکه فقط برای جابجا کردن مفهوم لا اله الا الله و برای از اینکه معنا و مقصد این توحید الله تبارک و تعالی در قلب صحابه جا بگیره، حدود و مقتضیات از او صحابه آشنا شوه، کوشش خیلی زیاد و سعی خیلی کامل پیغمبر علیه السلام در این را انجام داد. چرا؟ این واقعیت است که هرگاه عقیده در دل محکم شوه و نفس به او مطمئن شوه، اعضا برای از او منقاد و تابع شوه، تمام امور بالکل درست و اصلاح میشه. چرا؟ ایمان تنها نام راندن کلمه نیست که ما به زبان کلمه را بخوانیم و به می اکتفا بکنیم، بلکه ایمان عبارت از تصدیق و باور قوی قلبی است، محکم، و تلفظ به زبان است و عمل به اعضا است. زمانی که 3 چیز با هم موافق شدن، شما فکر بکنید که یک انسان در کدام مستوی قرار میگیره. اگر یک انسان اینطور عقیده را پیدا بکنه، آماده میشه برای پیاده کردن نظام الله تبارک و تعالی، از جزئی حکم الله تبارک و تعالی سرکشی نمیکنه و این را افتخار خود میشماره. چنانچه از حکایات صحابه کرام در میدانهای مبارزه، یعنی جهاد، رویارویی با دشمن، قربانی کردن نفسها، فداکاری، انفاق و خرج کردن مالها، در تمام از این ما در حکایات صحابه کرام میبینیم که آنها در کدام مستوی قرار داشتند. این مکمل برکت همی صحت عقیده بود. نمونه دیگری را هم برای از اینکه برای ما و شما خوب واضح شود که اصل اصلاح تمام اعمال و اخلاق توسط عقیده صحیحه میشه و عقیده میتونه بزرگترین صد را از بین ببره. عقیده میتونه هر نوع امر مشکل تطبیق بکنه. مثال دیگری را براتان میدم. شراب خوری یکی از جمله اموری بود که در زمان جاهلیت به پیمانه خیلی گسترده در بین مجامع او زمان و عصر رواج داشت. طبیعت ثانی مردم گشته بود و بدون شراب نوشی هیچ مهمانی از او به سر نمی رسید. چون شراب پدیده بود که توسط از او جوهر مهم وجود انسان که عقل از او از بین میبره و انسان نعوذ بالله به بربادی میکشانه، حیثیت انسانیت از سلب میکنه، الله تبارک و تعالی شراب حرام کرد. البته حرمت شراب به تدریج آمد. در مرتبه اول الله تبارک و تعالی درباره فایده گرفتن از انگور مشوره داد که از انگور 2 قسم چیز گرفته میشه، هم شراب جور میشه و هم از او به طریق میوه استفاده خیلی درست میشه، که هم یک نوع اشاره به این بود که برای مؤمن مناسب نیست که از انگوری که الله میوه خوب پیدا کرده از او چیزی نعوذ بالله نشاء آور جور شود. یعنی آن چیزی که نعمت بزرگ الله صورت تغییر داده با آن چیزی که سبب ضرر بدن انسان میشه. بعد از او الله تبارک و تعالی بیان منفعت و مضرت شراب بیان کرد که در اونجا اشاره به این شده بود که در شراب ضررها خیلی زیاد است از منفعتها کرده. مردمان زیرک و هوشیار بعد از شنیدن او آیات مکمل از شراب نوشی بند شدند.
بعد از او الله تبارک و تعالی تنها در حالتی که کسی نماز میخواند قبل از خواندن نماز باید شراب نخوره، به خاطری که در قرائت نماز کلمات را بگویه که مقصد و معنایش نمیدانه. بعد از او الله تبارک و تعالی شراب به طور کلی حرام ساخت. امریکا هم قانونی را وضع کرد بعد از اینکه ارزیابی کردن که چقدر اضرار از شراب نوشی برای افرادش عاید است، قانونی را وضع کردن که دیگه شراب خوردن نشوه و برای منع کردن این شراب مبارزه خیلی دوامدار و قوی را در راه انداخت. پولی را اختصاص داد برای از اینکه کمیته ها جور شوه، کمیته های تبلیغاتی در هر جا اضرار ازی را به مردم بیان بکنه. در رادیوها و تلویزیون ها هم این برنامه تبلیغ شوه. در اخبار و مجلات هم از مضرات ازیا توسط اطباء و دکترها مقالات نشر شوه. سر از او جریمه مالی هم برای نوشیدن شراب گذاشته شد و همچنان در زندان انداختن هم در جمله جزای امی شراب نوشی مقرر شد. پلیس تربیه شد که در کوچه ها و بازارها و در همه مجامع گشت و گذار داشته باشند و کسی شراب ننوشه. لیکن زمانی که این کار به راه انداختن، بعد از اختتام یک سال نتیجه گیری کردن که آنقدر شراب در این سال نوشیده شده بود که در سالهای دیگه به این اندازه نوشیدن نشده بود. اما بالمقابل پیغمبر علیه الصلاة والسلام در حالی که نیرو وجود نداره، فقط حکم الله تبارک و تعالی نازل شده که شراب حرام است، صحابه کرام بوتلا و مشکای شراب مکمل در جویها اعلا کردند و کوچه های مدینه تا چند روز بوی شراب میداد و کسی نبود که بعد از این شراب سعی بکنه، بلکه حتی ظرفایی که برای شراب بود او را هم میده میکردن. معلوم شد که انقلاب عظیمی که توسط عقیده میه توسط نیروهای خارجی آمدن نمیتونه. از امو خاطر است اهمیت عقیده آنقدر والا و بالاست، آنقدر مهم است که اگر ما بخوایم جهان مشتمل به امن و فضای صمیمیت و محبت بدل کنیم، ما میتونیم توسط عقیده، البته عقیده صحیحی که از طرف الله تبارک و تعالی بر ما آمده، از او کار بگیریم و این عقیده را در قلوب مردم جانشین کنیم، مستحکم کنیم. بعد از اون نتایج خیلی مثبت ان شاء الله تبارک و تعالی میبینیم که این همه نتیجه عقیده درست است. اهمیت عقیده از این نگاه هم بر ما واضح میشه که عقیده برای تغییر در عمل کرد و کردار افراد چقدر رول مهمی داره و عقیده در برابر کردن نظم و نظام چقدر رول مهم داره و عقیده در برآورده ساختن امنیت کلی و فضای آرام چقدر رول مهم داره. از امو خاطر است اگر امت فعلی ما رجوع بکنه به عصر پیغمبر صلی الله علیه و سلم، درک میکنه که عقیده چقدر انقلاب عظیم در او مجتمع و معاشره پیدا کرده. و ما علینا الا البلاغ. البته این درس ادامه داره ان شاء الله، در درسای بعدی دنباله ازی پیش میشه، تقدیم میشه برات. ای اسلام، ای دین جاودان، ای راحت پر جود و توان، دور است و اندیشه بدان، پاینده هستی و جاودان. ای دشمنت تو سنگ خاره، دشمنت تو سنگ خاره، جان من فدای حرف پیغمبرم. اسلام ما دین برتر است، پیغمبرش بهترین عالم است. در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما،
پاینده هستی اسلام ما. در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما، پاینده هستی اسلام ما. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اعلم رحمك الله. ایره به نام مقدمه یاد میکنه. اصل موضوع کتاب دفع شبهات است. برای خلاصی از اینکه فتوای شرک سر کسی نچسبه، بس اوقات به دلایل واهی یا دلایل بی اساس بعضی مردم دست می اندازه و فکر میکنه که همین دلایل سبب نجات ما از شرک میشه. مصنف رحمت الله علیه همین شبهات دفع میکنه. اصلی موضوع کتاب همی است. اما قبل از یک مقدمه است. در این مقدمه ان شاء الله مصنف رحمه الله بر ما دو بخش مقدمه خدا بر ما جور کرده. ما ان شاء الله نکات مهمش جمع‌آوری کردیم و به آخری درس مقدمه در تخته نوشته میکنیم که از این درس چی فواید ما گرفتیم. یک بخش اولی مقدمه است که بعضی موضوعات ذکر میکنه و دیگه نتیجهش ذکر میکنه و بخش دومی مقدمه است امرای نتیجه. پس از او باز در اصل مقصد یا موضوع میره که دفع شبهات است. در بخش اول مقدمه اول تعریف توحید بر ما کرده بود مصنف رحمه الله ان التوحید هو افراد الله سبحانه بالعباده و گفته بودیم که توحید یکی تعریف عام داره، این تعریف خاص است. توحید تعریف عامش مطلق افراد الله متعال است. خدا کنه که در عبادت باشه یا در ربوبیت باشه یا در اسماء و صفات باشه. اینجا قیدی در عبادت گذاشت، این توحید الوهیت می نامد چون که اصلی موضوع بحث امی است. بعد از او اشاره به اهمیت امی موضوع کرده توحید، به خاطر که الله سبحانه و تعالی تمام انبیاء علیهم السلام برای اینمی غرض و مقصد روان کرده. در ضمن عبارت خود گفته بود و هو دین الرسول، موضوع مشترک یا دین مشترک در بین کل انبیاء علیهم السلام همی عقیده توحید است، توحید الوهیت. و الله متعال تمام پیغمبران را الذی دینی که ارسلهم الله به، الله پیغمبران به امر امید دین روان کرده بود الی عباده به سوی بندگانش. پس مکلفیتی که الله متعال بالای بندگان خود انداخته او عبارت از توحید الوهیت است. از امو خاطر امی توحید تعلق به بنده ها داره، توحید ربوبیت تعلق به الله داره. الله در افعالش تو عقیده بکو که یک و یگانه است، کسی امرای شریک نیست. اما توحید عبادت تعلق به ما داره. ما چه قسم عبادت کنیم؟ آیا در نماز خود تنها و تنها برای الله سبحانه و تعالی نماز بخوانم یا لحاظ و رعایت کسی دیگری را هم بکنم؟ از همون خاطر است که ما مکلف هستیم، این در اختیار ماست. در اختیار ماست که ما در عبادت کسی دیگری را شریک به امر الله داشته باشیم یا نداشته باشیم. پشتی سر بخیر که شبهات میآید، مردم میگه ما عبادت الله را میکنیم، وای کی ما سجده را برای قبر کردیم یا برای پیر صاحب کردیم، سجده را تنها به الله میکنیم. خو یار قدر و احترام میکنیم که شفیع شوه بر ما، رویدار است، نازدانه است پیش الله سبحانه و تعالی. این شبهات مصنف رحمه الله با دلایل بر ما پیش میکنه. یکی از نکات مهمی که از کتابای شیخ رحمه الله ما همیشه به دست میاریم است که ما شما را عادت میسازه به دلیل گرفتن. هر موضوع را که پیش میکنه دلیل و سند پیش میکنه. برای ما تو تعلیم میده که دین ما به اساس دلیل است فقط، و در حقیقت ما تابعدار دلیل هستیم، مامور هستیم از جانب الله سبحانه و تعالی که تابعداری دلیل بکنیم. زمانی که پیروی یا اطاعت به دلیل میکنیم امیر اتباع گفته میشه. برای ما شما این را عادت میده
در این کتاب، در هر کتابی شیخ رحمه الله که شما درس شروع بکنی گپ براتان واضح میشه. و دیگه فایده را خب براتان گفته بودم که کتابای خیلی خرد است حجمش، اما فوایدش خیلی بزرگ است و در موضوعات خیلی مهم است. بعد از او تعیین رسول کرده. مصنف رحمه الله گفت که نوح علیه السلام اول رسول است. در زمان نوح علیه السلام شرک پیدا شده و نوح علیه السلام مبارزه را شروع کرده. از امو خاطر اول رسول نوح علیه السلام است. اگرچه اول نبی آدم علیه السلام، از او به بعد شیس ادریس علیه السلام، دیگه انبیا علیه السلام هم هستن، لیکن هیچ نوع مخالفت وجود نداره. مخالفت در زمان نوح علیه السلام شروع شده. بعد از او برای ما اشاره به این میکنه که شرک در کدام تاریخ پیدا شد و از کجا پیدا شد، وجه نشأت شرک کجا شده. یادتان باشه بت بامیان اینقدر مضر نیست. اگر سالا قرنها موجود می بود، ما یقین داشتم که فاسق ترین شخص، بیدین ترین شخص هم در بت بامیان نمی رفت، نه سجده میکرد، نه طواف میکرد، نه خاکش میخورد و نه در پالوش دعا میکرد و نه چیزی از پیشش طلب میکرد. مردم که مستغرق شرک میشه از ناحیه میشه که او رنگ دین داشته میباشه. در زمان نوح علیه السلام هم 5 تن از صلحا که عبارت از ود و سواع و یغوث و یعوق و نصر است، یا مردمای صالح هستند، لیکن در موردی از یا آنقدر احترام مردم قائل شدن که از حد و اندازه بالا کردن. مصنف رحمه الله با دلایل براتان ثابت میکنه که شرک دیروز با شرک امروز هیچ تفاوتی نداره. اگر قوم نوح علیه السلام مشرک شده به خاطر که غلو در احترام صالحین داشته، امروز هم امو غلو یا امو از حد تجاوز در این امت هم وجود داره. اگر جلوی اینمی گرفتن نشوه، واقعا مردم مستغرق شرک میشه و شرک اون گناهی است که همه اعمال صالحه از بین میره و جنت سرش حرام میشه. از او خاطر مصنف رحمه الله سخت دلسوزی بالای امت اسلامی داره که این مردم نادان، بدون از اینکه خواسته باشه، بدون از اینکه آگاه باشه، در شرک آغشته شده، در شرک مبتلا شده، لیکن نمیدانه. از او خاطر باید به مردم معرفی شود توحید و شرک، به خاطر که از شرک خود نگاه بکنه. از او خاطر اینجا امو وجه نشأتش هم بر ما گفت که در غلو در حق صالحین شده. وظیفه انبیاء علیهم السلام نفی شرک و اثبات توحید است، مردم به توحید فهماندن است. این وظیفه مشترک بین کل انبیاء علیهم السلام است. لیکن آخرین پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم وظیفه از او چیست؟ مردم به سوی تجدید دین ابراهیمی دعوت دادن، دین ابراهیمی را جدید کردن. دین ابراهیمی مشخصش چیست؟ شاخصش چی است؟ امتیازش چی است؟ دین ابراهیمی شاخصش چیست که بتا را میده کنه، نگذاره. از امو خاطر محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم عمل کرد ابراهیم علیه السلام در بیت الله زنده کرد. زمانی که بیت الله فتح شد، داخل شد، با عصای خود که 360 بود در اونجا موجود بود، به شکل ملائک به زعم ازوا ساخته شده بود، هر روز به خود علیده نعوذ بالله معبود داشت و رسول الله قطع عصای خود در سر از او زده رایی بود و این آیت به زبان میرم و قل جاء الحق و زهق الباطل ان الباطل کان زهوقا و یک دم میده شده میرفتن. کدام عملی را که ابراهیم علیه السلام انجام داده بود، اون عمله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم انجام داد. از او خاطر ما در ملت کیستیم؟ ابراهیم علیه السلام هستیم. پیغمبر علیه السلام وظیفه مشخصی سمی بود که بتا میده شود. امروز اگر کسی ما ادعا بکنیم که در ملت ابراهیم علیه السلام هستیم، تا وقتی که این کارنامه ابراهیم علیه السلام در زندگی و حیات خود عملی انجام نداده باشیم، امید تابعداری یا ملت بودن ما چیست؟ رنگ ضعیف داره. این رنگ ضعیف داره، رنگ قوی نمی داشته باشه، یادتان باشه. خب البته اینمی عمل کرد برای خود روش داره. اینطور نیست که تو امروز اینمی درس خواندی باز رفتی بگو یک زیارت بگیری
بیران کنی و چپه کنی، برای خود بلاها را بیدار کنی و خب لط بخوری. این برای خود روش کار داره. در موقع کار میشه. پیغمبر علیه السلام در زمانی که در مکه بودی بتا موجود بود، لیکن حتی بتا را یکیش هم نمیده کرده، نرفته نشود تا که قوت و قدرت حاصل شده بعد از اوی کار کرده. از امو خاطر بعضی امور منکر در زمان صورت میگیره که تو توانمندی داشته باشی و در تمام اموراتی که تعلق به امر بالمعروف نهی عن المنکر داره، حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم من رأى منکم منکرا فلیغیره بیده است. زمانی که توانمندی و قدرت موجود باشه تو را از بین ببر. اگر توانمندی به دست نداشتی، باز بعد از او به بیان و به تقریر. رسول الله در دوران مکی بیان و تقریر کرده، عاجزی بتا را بیان کرده، بدی بتا را بیان کرده، اما دست به بیان کردن نزده. توانمندی وجود نداشت. ما و شما اینطور مرحله میرسه، امیال رسیده. امروز تو در پالوی زیارت عاجزی زیارت بیان کرده نمیتونی، مردم در مقابلت میخیزه. لا اقلا نفرت از اونجا داشته باش، لا اقلا اونجا نماز نخوان. امروز در کابل در اینطور مسجد نیست که در پالویش قبر نباشه و ما شما میریم اونجا نماز میخوانیم. تو اگر موحد پخته باشی دیگه کار خو نمیتونی، بیران کردنیشه تقریر و بیانیشه خو نمیتونی. لا اقل در دل خو نفرت داشته باش که من در اینطور مسجد نماز نمیخوانم، ما چی نمیکنیم. البته الله متعال ما را اونمو وقت میگیره که لا اقل نفرت دلم نداشته باشیم، آل دیگر ترک منکر کرده. وگرنه اینطور نیست که تو امی مطلق شروع بکو تا که توانمندی نداشته باشی. بعد از او مصنف رحمه الله ایجا برای ما ثابت میکنه که اصلا او مردم امی صالحین مستقیما عبادت نکردن، بلکه وا گفتن که ما تعظیم و احترام از یار داریم، به این خاطر که واسطه شوه، ذریعه تقرب و نزدیکی به سوی الله سبحانه و تعالی شوه و این ذریعه شفاعت ما به الله شوه. این مسائل است که در امم سابقه واقع شده، مصنف برای ما نقل میکنه. لیکن این مسئله فی الحال در مجتمع او کسی، در مجتمع ما شما که خود مسلمان میگیم، پیرو دین محمد رسول الله میگیریم، در مجتمع ما امی گپا واقع شده است. آیا مردم ما امی کارا را میکنه یا نه؟ مال نظر کرده به خاطر ازی که مریضش جور شده، لیکن ذبحش در کجا میکنه؟ در سری قبر ذبحش در اونجا میکنه. شفا را کی داده؟ ولی خشکی را میکنی و چرا اونجا میکنی؟ آلی برای ما واضح میشه که چرا الله دعا را کدام قید مانده که در فلان جای قبول میکنم، در فلان جای قبول نمیکنم. ادعونی استجب لکم گفته، از ما طلب کنی ما اجابت میکنم. تو چرا میروی در پالوی قبر با عاجزی استاد هستی؟ باز چی میگم؟ میگم یقین به الله که فلانی کارم نمیشد، اونجا رفتم دعا کردم اما کارم شد. خود دیگه او عاجزی کردی، الله به خاطر عاجزی تو حاجتی تو را پورا کرده، نه به این خاطر که تو در پالوی قبر دعا کرده ای. به این خاطر اجابت نکرده، اجابت به خاطر اظهار عاجزی اونجا خیلی عاجزی کرده. اگر امو عاجزی را تو در مسجد، در خانه، در محل مشکلت میکردی، الله پورا میکرد. لیکن ابلیس لعین مردم سخت خطا میده. اینطور فکر میکنی که البته اگر امیجا دعا کردم دعایم قبول میشه، اگر نشوه نه. مصنف رحمه الله این موضوع را برای ما در اینجا ثابت میکنه. تا اینجا را ما شما خوانده بودیم که و نرید شفاعتهم عنده مثل الملائکه و عیسی ابن مریم و اناس غیرهم من الصالحین. او مردما انبیاء علیهم السلام، ملائکه و مردمای دیگه غیر از انبیاء و ملائک، از جمله صلحا، مردمای نیکا و را ذریعه جور کردن به این خاطر که ما به الله نزدیک شویم. ولی یک کسی را که تو ذریعه جور میکنی به الله رسیدن، این عبادت است. هر چیزی که تو را به الله نزدیک میسازه این وسیله است، وسیله عبادی است، عبادت است. الله امر کرده، پیغمبر امر کرده که این چیز وسیله شوه و این ذریعه نزدیکت است. از همون خاطر مردم سرش اشتباه میاد. دین فهمیدن یک نکته دیگری است. یکی خواندن دین است، یکی فهم دین است. دین فهمیدن نکته دیگر است. آدم بعد از دین بفهمه که مقصد دین چی است.
بله به الله سبحانه و تعالی نزدیکی جستن امر ضروری است. الله خود امر میکنه یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وابتغوا الیه الوسیله. الله براتون امر کرده که ذریعه نزدیکت جستجو کنی. امی ذریعه نزدیکت کی برای ما بیان کرده؟ برای بیان ازی الله رسول الله صلی الله علیه وسلم روان کرده. او برای ما تمام ذرایع نزدیکت بیان کرده. نماز ذریعه نزدیکت است، درود فرستادن، بگوی ذکر الله، تلاوت قرآن کریم، روزه، حج، زکات، جهاد، دعوت، کلش ذرایع چی هستند؟ نزدیکت است. خب آیا جنده بالا کردن سر قبر این ذریعه نزدیکت است؟ آیا قبر پخته کردن ذریعه نزدیکت است؟ آیا با افتوار به قبر یک روز تعیین کردن و رفتن ذریعه نزدیکت است؟ ذبح در اونجا ذریعه نزدیکت است؟ طواف در اونجا ذریعه نزدیکت است؟ سنگای زود جان مالیدن ذریعه نزدیکت است؟ خاکش خوردن ذریعه نزدیکت است؟ سند دلیل وجود داره؟ از ذریعه نزدیکت خب ما انکار نمی کنیم. انکار از آن چیزی میکنیم که او را شریعت ذریعه نزدیکت مقرر نکرده. تو میگیری را ذریعه نزدیکت مقرر بکنی. اگر این چیز تو ذریعه نزدیکت مقرر بکنی چی میشی؟ امو مردم ذریعه نزدیکت مقرر کرده بود، الله برش مشرک گفته و پیغمبر علیه السلام با او مردم جهاد کرده و او مردم الله از دین اسلام، از دایره اسلام خارج تعبیر کرده. اگر توی کارا میکنی خیر چطور میشه؟ آیا در قانون الله تفکیک و تبعیض وجود داره که اگر این کار فلانی قوم بکنه مشرک میشه، اگر فلانی قوم بکنه مشرک نمیشه؟ پیش الله کلگی یکسان است، کلش بندگان است. لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. رشته نسبی را الله سبحانه و تعالی با کسی نداره. قانون الله است. هر کس که در قانون میایه امو حکم سرش تطبیق میشه، تبعیض نیست. ولی با تأسف ما به مرحله رسیدیم که در بین حکم الله سبحانه و تعالی تبعیض قائل شدیم. اگر یک کلمه را زمزمه میکنه امو سازنده، او را میگیم موسیقی سرام است. اگر بچه خیلی قشنگ که مردم سرش جمع شده میتونه، خود مست شده میتونه، اگر او زمزمه میکنه او را میگیم ذکر است. او را در هتل ناروا میدانیم، در سالونی رقص ناروا میدانیم که زمزمه میکنه. اما کسی که در مسجد کار میکنه بازی را روا میدانیم. چی تفکیک در بین وجود داره؟ بلکه او خو فقط بیت خوانده، اینطور بیتی که عاطفه تو را بالا کرده، خوش ساخته. بس اوقات مشتمل به فسق و فجور است، بس اوقات مشتمل به فسق و فجور هم نیست. یک شمالی لال هزار باشد تو باشی، دیگه چی رقم است؟ بگوی شمالی لال هزار باشد تو باشی، دیگه چی؟ زمستانش بهار باشد به ما چی؟ دیگه چی نقصان است؟ خب چقدر خوب، خود تو شمالی لال هزار هستی، من در بدر هستم. خب لیکن در این مسجد به این کلمات ترنم و نغمه میشه که نعوذ بالله به مخلوق صفت خالق ثابت میشه. به مخلوق بگه صفت چی میشه؟ خالق ثابت میشه. کلمات شرکی گفته میشه. تعجب است. او را گناه میگی، این را ثواب. او رقص حرام است، رقص است. اما اینجا که رقص میکنه که مناسب با دو سر لنگی خود رقص میکنه، باز میفته چارپلا، او خود چارپلا هم نمیشه. ای که او را ناروا میگی، ای را روا میگی. ببینه اگر تفکیک نکنیم، فهم دین نداشته باشیم، در کجا میرسیم؟ آیا مفهوم عبادت در این اسکاری که مردم میکنه به نام ذکر، مفهوم عبادت وجود داره؟ یک رکن عبادت کمال عاجزی است. در اونجا کمال عاجزی است که مست میشه چرخک میزنه. عجیب رقصایی، رقص مولاناست، عجیب کالاست، عجیب است. ولی امروز مولانا جلال الدین روم برابر پیغمبر مردم فکر میکنه، کتابش برابر قرآن کریم. بله، اگر از کتاب الله دور زندگی کردیم و اینطور اشخاص پیدا شد، انتقاد سر او اعمال ناشایستش که صراحتا قطعیت قرآن و حدیث نتکر است رد میکنه، باز تهمت سرش لگانده میشه، جای نداری که زندگی بکنی. باز نسبتای
غلط برات میشه تو دلیل از آیات میاری از حدیث میاری، لیکن او به محض گپ خود. از او خاطر مصنف رحمه الله این گپا را کل شی واقعیتا را بر ما اینمی قسم در دست میمانه. فبعث الله الیهم محمدا صلی الله علیه و سلم، روان کرد الله متعال به سوی بندگان خود محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم. چی بکنه پیغمبر؟ وظیفه چی است؟ یجدد لهم دین ابیهم، یک تجدید کنه، نو بسازه برای مردم دین پدرشانه. کی را؟ ابراهیم علیه السلام. با چی چیز تجدید کرد؟ ابراهیم علیه السلام دین به میده کردن بتا زنده کرده بود. رسول الله بتا را چی کرد؟ مکمل میده کرد. و یخبرهم ان هذا التقرب، و خبر بده پیغمبر علیه السلام به این مردم، به این بندگان الله که این نوع تقرب و الاعتقاد محض حق لله، اینمی قسم تقرب که تو به الله خود نزدیک میسازی و عقیده داری که ما به الله نزدیک شم، این حق تنها و تنهایی کی است؟ الله سبحانه و تعالی است. دیگه کس نمیتونه، این حق نداره. لا یصلح منه شیء، هیچ صلاحیت نداره یا درست نیست از یک چیزی را که از این قسم اعتقاد و حق به کسی دیگری تو قائل شوی. نه، لا لملک مقرب، نه به یک ملک که پیش الله نزدیک است، ولا لنبی مرسل، نه به او پیغمبری که فرستاده شده. پس وقتی که برای ملک و پیغمبری که قابل قدر است انواع حق نداره، این دیگه مردم کجا؟ فضلا عن غیرهما، چی جای ازی که غیر از ملک و پیغمبر باشه که ملک و پیغمبری حق نداره. نمیتونه که واسطه شوه برای تو که تو عالی نعوذ بالله مجسمه را جور کنی به زعم خود به شکل ملائک، یا مجسمه را جور کنی به زعم خود به شکل پیغمبر، و بعد از این طواف یزی را شروع کنی که وقتی طوافی امی مجسمه را کردم که به شکل نعوذ بالله محمد رسول الله باشه و ما طواف یزی را میکنم به خاطر ازی که رسول الله از پیشم خوش شود، که رسول الله از پیشم خوش شد به خاطر که طواف از مجسمهش میکنم. او پیش الله نازدانه است، شفاعت و سفارش مرا پیش الله میکنه، مرا از غم و درد چی میکنه؟ خلاص میکنه. این نوع شفاعت و سفارش قطعا برای کسی اجازه نیست، ولو که ملک باشه و بهترین پیغمبران محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم باشه، هر کدام که باشه. این حق الله است، مخلوق حق نداره. دیگرها را خود بگذار، دیگرها خود مرتبهش خیلی پایین است. خب امروز ببینیم که چه قسم مردم سر یک تصویری خود خوش میشه. پاچا صاحب اگر تصویرش در دفتر دیده شد باز اینی قدر کلام میشه که این تصویری مرا مانده تصویری مرا مانده. از همون خاطر دیگر از لحاظ تم میکنه. از همون خاطر استی مردم یک شبه همی است میه بخیر که وی آلی در دنیا هم که تو پیش پاچا میری یک واسطه بکار است. اینجا برات میگه که فلا تضربوا لله الامثال، الله را مثل مخلوق انسان ولی فکر نکن. الله را ببین، مخلوق را ببین. به الله بدون واسطه میرسی یا با واسطه. چی میگه؟ ادعونی استجب لکم، براتون گفته که وقتی دعا میکردی برای ما بگوی آدم علیه السلام واسطه کنی، نوح علیه السلام واسطه کنی، موسی علیه السلام واسطه کنی. دعا را گفت مستقیما من میپذیرم، مشکل تو را مستقیما میشنوم، مشکل تو را مستقیما حل میکنم. اینجا نگفته برای ما کی کارا بکنید. و الا اگر ای گب نباشه فهؤلاء المشرکون، اینمی مشرکا ابو لهب و ابو جهل و امثال از یا مقرون، اقرار دارند، یشهدون ان الله، و شاهدی میده که الله چی است؟ هو الخالق، امی پیدا کننده است، الرازق، روزی دیننده است، وحده، تک تنها، لا شریک له، شریک امرش نیست. در خالقیت و رزاقیت مشرکین با امرای الله شریک مقرر نمیکنه، بالکل عقیده داره که تنها الله سبحانه و تعالی است که رزق میده، تنها الله است که پیدا کرده. و انه لا یرزق الا هو، کسی روزی نمیده غیر از الله. ولا یحیی ولا یمیت الا هو، کسی را زنده نمیکنه نمیمیرن غیر از الله. ولا یدبر الامر الا هو، تدبیر نظام نمیکنه غیر از الله. و ان جمیع السماوات السبع و من فیهن، کل از آسمان های افغانه و کسی که دوست، والارضین زمینا و من فیهن، کسی که در زمینا هسته، چیست؟ کلهم عبیده،
تمامیشان بندگان الله است و تحت تصرفی و قهری، زیر تصرف و سلطه کیست؟ الله سبحانه و تعالی. این عقیده مشرکین است. امی مشرکین عقیده داشت خالق کیست؟ الله. رازق کیست؟ الله. زنده کننده کیست؟ الله. مرده کننده و تمام تصرفات در اختیار کیست؟ الله. از جان خود بگی مصنف رحمه الله؟ نه. فاذا اردت دلیل، وقتی که آلی تو اراده پیش کردن دلیل داری که بله مشرکین مکه اقرار بر ربوبیت الله داره فی الجمله ایرم از جان خود نمیگم، قرآن گفته على ان هؤلاء المشرکین الذين قاتلهم. اگر تو دلیل میخوای بالای این گپی که اینمی مشرکینی که الله چی پیغمبر الله قطعشان جنگ کرده، یشهدون بهذا، به شاهدی میده و بازم پیغمبر قطعش جنگ کرده، امی شاهدی و اقرار از الله یاره داخل کلمه نساخته، داخل دین نساخته، از دین بیرون است، پیغمبر قطعش مبارزه داره. فقرأ قوله تعالی، بخوان قول الله را. مصنف رحمه الله آنقدر زیرک است، در قرآن کریم بسیار آیات است امی قسم آیات ها که از مشرکین سوال شده و اقرار و اعتراف به ربوبیت الله کرده، لیکن جامع ترین آیت که هر چهار موضوع خالقیت، رزاقیت، مالکیت، تدبیر هر چهارش آمده باشه در سوره یونس است. امین جاست. صحیح کنید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. قول الله متعال است، قل بگوی پیغمبر علیه السلام من یرزقکم، کدام ذات است که شما را روزی میده؟ من السماء والارض، از طرف آسمان و از طرف زمین. باران کی میباره؟ این گیاه و دانه ها خود بدون باران نمیشه. یک رزق دو قسم است، یکی رزق جسمی است، یکی رزق روحی است. رزق روحی ما چون که روح عالم امر است، رزقش هم از عالم امر می باشه، این مادی نمی باشه. جسم مادی است، رزقش مادی. روح از عالم امر است، رزقش از عالم امر. از او خاطر غذای روح کی است؟ قرآن کریم. کسایی که میگه که موسیقی غذای روح است، را دروغ میگن، این کاذب است، این عدو الله است. به خاطر که روح از امر چیست؟ قل روح من امر ربی، روح از امر رب است، رزقش هم از امر رب باشه. قرآن از کجاست؟ از امر رب است. از همون خاطر است هر نوع اضطراب و پریشانی روحی که برات پیدا شد، فقط قرآن تلاوت بکن، خود به خود سکون و آرامش برات پیدا بشه مکمل. و همین قسم رزق مادی را از طرف بالا باران الله روان میکنه. والارض، زمین کی مساعد ساخته که در یک باغ درای به هزاران قسم میوه را از یک باغ بگی، در حالی که آب یک رقم، خاک یک رقم، اما درخت شفتالو یک لذت داره، یک قسم است، انگور دیگه، انار دیگه، سیب دیگه، زردالو دیگه. کی است که روزی را میده؟ مشرکین مکه قائل به است که الله است. مشرکین مکه یک عقیده داره که الله است. این خود در مورد رازقیت شد یک موضوع. دوم، اما یملک السمع والابصار، کدام ذات است که مالک دادن قوه سامعه باشه و الابصار چیست؟ مالک دادن قوت بینایی باشه. کی است؟ مشرکین عقیده داره که مالک و اختیاری از این پیش الله سبحانه و تعالی است. خب مسلمان افغانستان میگه روزی نوروز است خدا جان جنده بالا میشود، از کرامتی سخی جان کار بینا می شود. کجا؟ کدام کار بینا شد؟ پیسه شد هیچ دیدی دلار حالا که کار بینا شد، زدی دلاریشه دو خور مردکه را لچ انداختی. عجیب صحنه ها داره. چی میکنه؟ اختیار از کی است؟ مالک الله است. و من یخرج الحی من المیت و یخرج المیت من الحی، کیست کی بکش زنده از مرده، مرده از زنده؟ خالقیت است. مرده از زنده، زنده از مرده. چوچر از تخم پیدا میکنه، تخم مرده است، در بینش چوچه زنده است. دانه ای که تو به زمین انداخته گندمی مرده است، پس آن تیغ میزنه کلا آن خوشه گندم جور میشه، زنده است، حرکت میکنه، نمو داره. خسته مرده است، کلا آن درخت میشه، زنده است. مشرک از پدر آذر، مشرک از ابراهیم علیه السلام، زنده است، از او کشیده شد. مرده از جاهل از پدر الف بی را یاد نداره، الف باره بچهش آن تو عالم میشه که پرسان نکن. کاری الله سبحانه و تعالی است. و یخرج المیت من الحی برعکس بگیره، کلش برعکس بگیره. سه موضوع شد: رازقیت، مالکیت، خالقیت. و من یدبر الامر، کس که تدبیر امور میکنه؟
مشرکین مکه قائل است که تدبیر امور کی میکنه؟ الله سبحانه و تعالی. لیکن مرید پیر صاحب تو میگه نه، قیوم زمان فلانی پیر صاحب است، تدبیر امور او میکنه، قیوم تدبیر کننده را میگه. و امو آدم امروز امام تام است، پشتش نماز هم میخونی. مشرک مکه عقیده به این داره که مدبر کائنات کیست؟ الله سبحانه و تعالی. امام مسجد تو عقیده به این داره که مدبر پیریم است. برو دیگر درس یاد داریم. مقصد لنگی را کتک مولای ما مذهبی گفته در گردش چرخ بزن، دستش بوسه کده برو. خبر نداری که عقیده شرک داره، عقیده توحید است. اسلام مسلمان است، در دایره اسلام داخل است یا از دایره اسلام بیرون است؟ کدامش است؟ اینجا گپی است که تسلیم شده است. از او خاطر الله خود میگه فسیقولون الله، زود است که بگوی ابی مشرکین که الله هست. الله میگه وقتی توحید ربوبیت قبول داری خیر، چرا الوهیت قبول نداری؟ فقل برش بگو افلا تتقون، اتشرکون، بازم شریک جور میکنی، عبادت امرای الله به دیگه کس هم قائل میشی. فلا تتقون، خود از شرک نگاه نمیکنی که چقدر بد است. هیچ اختیاری دیگه ام معبودان شما دیگه نداره و باز شما عبادت بر ازیا قائل میشی. چرا این کارا میکنی؟ قل لمن الارض، بگو که برای کی استی زمین؟ اختیار است کیست؟ و من فیها، کسی که در زمین است. بندگان کیست؟ مخلوقی کیست؟ مملوکی کیست؟ برای کی عاجزی میکنه؟ ان کنتم تعلمون، اگر شما علم داره. سیقولون لله، زود است که بگوید که کل اختیارات از الله است. از مردم کابل از بعضیش پرسان بکو اختیارات کابل چی از کی است؟ از عاشقان و عارفان است. کابل خور نمیشه، اینجا اولیا خواسته گوشه گوشش. خوب کدام عقیده است؟ این عقیده کتاب الله است؟ این عقیده همین آیت است؟ قل افلا تذکرون، بازم شرک میکنی، نصیحت نمیپذیری، همه اختیارات و مالکیت به الله قائل میشه و وقتی که عبادت میاد باز شما عبادت خاص برای الله نمیسازی. قل من رب السماوات، مالک متصرف سید و حاکم آسمان ها، السبع هفتگانه، و رب العرش العظیم، و رب عرش بزرگ. بزرگترین مخلوق کدام مخلوق است؟ عرش است. رب عرش کی است؟ سیقولون لله، زود است که بگوین این همه اختیارات است کی است؟ قل افلا تتقون، باز خود از شرک نگاه نمی کنی. قل من بیده ملکوت کل شیء، کی است؟ کدام ذات است که در ید که لایق شان الله است؟ ملکوت یعنی تصرف تمام چیزاست، ملک، پیغمبر، جن، انس، خرد، کلان، آسمان، زمین، هر چیزی که میبونی. و هو یجیر، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. کدام توحید است؟ توحید فی الاستعاذه، پناه به کی برده میشه؟ به الله برده میشه. دو قسم پناه است، یکی پناه ما تحت الاسباب، یکی پناه ما فوق الاسباب. پناه ما تحت الاسباب به غیر الله برده میشه. یک آدم کسی برف کرده میزنشه، اینجا پناه گرفت، الان مولیست میزنم، من دروازه را مکمل محکم میکنم و بیرون بیچاره میمانه، واس که دروازه را من میگم برده یادم به من پناه ورده نمیمانم. تا این ما تحت الاسباب است، دروازه در اختیارم است، قلف کردن در اختیارم است. یکی پناه دادن بگوی ما فوق الاسباب است، ما فوق الاسباب است. چه رقم پناه داده میشه؟ بمبارد میشه، مرمی هوا مردکه را میبرداره، 10 متر بالا میزنه، پس در زمین آرام آسوده، هیچ چیز هم نشده. کی پناه داد؟ الله سبحانه و تعالی. اینجا نه پیر صاحب پناه داده میتونه این مردکه را، نه پیغمبر، نه ملک، نه گلزاده، نه آخونزاده، هیچ کدامش. خلاص است. این پناه دادن از الله سبحانه و تعالی است. و هو یجیر ولا یجار علیه، پناه دادن نمیشه در مقابل الله. کسی به کسی پناه دادن نمیتونه در مقابل الله سبحانه و تعالی. ان کنتم تعلمون، اگر علم داری، سیقولون لله، یا می اعتراف میکنه کی پناه دادنی کی است؟ الله. ملکوت کل شی به ید کی است؟ الله. قل فانا تسحرون، وقتی کی قدر گپا را میفهمی از کجا سرتان سحر کرده میشه که حق نمیپذیری. بعضی مردم ها را میالم که دلیل بگوی آخری چی میگه؟ ولا پدرای ما اینطور کرد.
تو بگوی سرزی سحر کرده شده، این قدر دلیل برش پیش میکنی بازمی تو بگوی که سحر سرش کرده شده، مردم همو تو راست. قرآن میگه پاره میگه، مصنف دلایل تیر کرد. ایرا مردم میگه اقرار به توحید ربوبیت فی الجمله به خاطر میگیم که بعضی موارد توحید ربوبیت یا اقرار نداشتن، زنده کردن بعد از مرگ اقرار داشتن نداشتن. حالا کیم از جزء توحید کی است؟ ربوبیت. پس فی الجمله توحید ربوبیت اقرار داشتن. آن مصنف دلیل میگیره که این مردم اقرار به توحید ربوبیت داشت، داخل کلمه شد، داخل دایره اسلام شد، خون و مالش به امن شد، یعنی که رسول الله قطعی مردم جهاد کرده. این گپ بر ما میگه فاذا تحققت انهم مقرون بهذا، وقتی که ثابت شد که این مردم اقرار به این گپا داره و انه لم يدخلهم و امی سخن این مردم را داخل نکرد فی التوحید الذی، به اون توحیدی که دعا الیه رسول الله صلی الله علیه وسلم، با کدام توحیدی که رسول الله دعوت داده به اون توحید داخل نشده. کدام توحید است؟ توحید الوهیت. و عرفت تو شناختی ان التوحید الذي جحدوه، کدام توحیدی را که انکار داره، کدام توحید است؟ هو توحید العبادت. او توحید کیست؟ عبادت. کدام توحید است؟ الذي توحید یسمیه المشرکون فی زماننا، که مشرکات در زمانه ما او چی میگه؟ الاعتقاد، عقیده میگه. حالی مردم میگه عقیده چی رقم است؟ عقیده در اون زمان هم اعتقاد نام داشت. کما کانوا یدعون الله سبحانه، مثل که بودن آواز میدادن، فریاد میکردن، طلب میکردن از الله سبحانه و تعالی لیلا شب و نهارا روز، لیکن با وصفی ثم منهم یدعو الملائکه، امروز ازی که به الله عجزی میکرد، مشکل خود طلب میکرد، امروز ازی باز بعضیشان از ملائک درخواست کمک میکردن لاجل صلاحهم، به خاطر اصلاح کردن خود، و قربهم من الله، به خاطر که به الله نزدیک شوند. چرا؟ لیشفعوا لهم، این ملائکه چرا آواز میدادن که یا سفارششان برای الله بکنه، سفارش از یارا بکنه در پیش الله، او یدعو رجلا صالحا، یا آواز میدادن فلانی ولی را در وطن ما. شما کی را آواز میده؟ ولی ما اینجا به نام بابا یاد میشه، دولکی بابا، چلگزی بابا، تور بابا، شرعی بابا را سرش نام بمان، در مختلف حاجتا آواز میرشه. در اون زمان مسلکی واره لات، این در زمان پیغمبرم لات یک شخصی بود خو که تلخام جور میکرد، گندم خود همینطور میده میکرد، بس بعد از اون شیرینی هم قطش مینداخت از چیزا، نانک که ما شما برش میگیم نانک واری جور میکرد یا الوا واری، با مردم چی میکرد؟ صدقه میکرد. آدمی نیک بود. بعد از اون وفات شد، امو قاده که او چی را سرش نره میکرد، امو قاده را رخت پوشان، در پالوش یک درخت بود، در اونجا خانگک جور کرد، مثل که آلی. این کدام جا است؟ این خوجه غاری ولیست. این کدام جا است؟ کارت سخی است. این همیتور گپا را جور کرده روی بودن. الله تعالی هسته او نبیان، یا آواز میده به پیغمبر، مثل چیسته؟ مثل عیسی، مثل عیسی علیه السلام. و عرفت ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قاتلهم علی هذا الشرك، پیغمبر در این شرک خطی مردم جنگ کرد یا نکرد؟ جنگ کرده. و دعاهم الی اخلاص العباده، دعوت دادی مردم به سوی خالص کردن عبادت لله وحده، به یک الله. کما قال تعالی، از جان خود نمیگم، الله متعال فرموده و ان المساجد، این اعلان کیست؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم. پیغمبر گفته مردم و ان المساجد لله، مساجد برای کیست؟ خانه الله است. فلا تدعو مع الله احدا، شما آواز ندید این مسجد ها به امرای الله کسی دیگری را. میراب در طرف راست یا الله نوشته است، در طرف چپ چی است؟ یا محمد. برابر کردن این مخلوق با امرای خالق صورتهای متنوع داره، یک صورتش در نوشته کردن است. برابر در یک طرف مراد الله، در دیگر طرفش یا محمد. مراد از یا الله چی است؟ بگه یا خود به این خاطر میاد که توجه اقبال مخاطب میکنی، این تعریف نحوی است. یا برای چی میاد؟ بگه اقبال توجهی کی؟ مخاطب. خب پس برای کسی گفته میشه که آواز شنیده میتونه. رسول الله در مدینه آواز ما شما را شنیده میتونه؟ ها؟ خب چرا؟ اول خو یا محمد که تو گفتی
بیادبی پیغمبر کردی. یا ایها الذین آمنوا لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم و فلانی. اینطوری صدا را به رسول الله نکنی که نامیشه بگیری. از امو خاطر وقتی که یهودی گفت یا محمد، صوبان را در وقت بوکس در سینه‌اش زد، پس کویش افتاد. از یا محمد یا منافق گفته، یا اعرابی آدمی که نادان بوده، یا منافق. جبریل ابن الله گفته و آخو مکلف نیست. دیگر که گفته مؤمن واقعی و مخلص یا محمد نگفته بیادبی در شان پیغمبر است. امروز ما و شما در مساجد نوشته میکنیم. با قرآن چه قسم عقیده داریم؟ بدبخت دیگه پیدا میشه که کسی یا محمد قبول نداره، وهابی است. هنوز تو را میگیره بیدین جور میکنه، خودش بیادب. خب باز چی میگه؟ وقتی که گیر کنیشه که یا محمد خود اگر توی را حاضر و ناظر بدانی، حاضر باشه و بیننده باشه، مثل که در پنجاب میراب اعلام میکنه گلکاری کرده، میگه درود بفرسته آرام شد که رسول الله داخل شد. نعوذ بالله. این چی است؟ بگوی کفر است. این چی است؟ کفر است، شرک است. حاضر و ناظر یک الله سبحانه و تعالی است، دیگه کس نیست. نه باز یا چی میگه؟ اینجا که گیر میه باز میگه ما به خاطر محبت یا محمد میگیم. ما به خاطر چی؟ به خاطر چی؟ محبت پیغمبر تقاضای چی را میکنه؟ محبت پیغمبر پیروی از تمام کارکردگی و روشای پیغمبر را میکنه. درود گفتن بالای پیغمبر را میکنه. محبت امیره گفته، صحابه میتون محبت کرده. دوم جناب محترم هرگاه یک لفظ دو معنا را داشته باشه، یکی صحیح دیگه غیر صحیح، امو کلمه استعمالش ناروا میشه. راعنا دو معنا داشت. راعنا به معنای چوپانی ما، احمقی ما، نعوذ بالله. راعنا به معنای لحاظی ما را بکو. اگر اون معنای لحاظ بگیری هیچ پروا نداره، اگر معنای احمق بگیری غلط است. الله منع کرد که یک طور کلمه را استعمال نکنی. از امو خاطر عبدالنبی عبدالحسین من است. حالی عبدالنبی و عبدالحسین چرا من است؟ یک معنای صحیح داره، غلام حسین، غلام حسین باشه، چی بدی داره؟ لیکن یک معنای غلط داره، بنده حسین. از او خاطر آل استعمالی و لفظ ناروا شده. پس یا محمد اگر تو برای محبتم بگویی، یک جانبش معنای چی است؟ بیادبی. از او خاطر استعمالش نارواست. او چی ضرورت است؟ چرا اینطور یک کلمه استعمال نمیکنی که کلگی متفق است؟ محبت با رسول الله توسط درود گفتن میشه، دیگه کسی اختلاف داره؟ هیچ کس اختلاف نداره. چرا درود بالای پیغمبر نمیگی؟ لیکن در دل از یا شک است، در دل از یا خدشه است، مردم دعوت به شرک میده. نعوذ بالله. وکیل ما پرسان کردم، مناظره داشتیم با همینطور مردم ها، گفت ما یا محمد به خاطر محبت میگی. ما گفتم گپی تو معتبر نیست، بشی دوری خور. بان که از مردم سوال کنیم که وقت چی اراده میکنن از یا محمد. وکیل طلب کردیم، وکیل پرسان کردم، گفتم یا الله چی مانا؟ میگه یا الله به خاطر که ای الله این آواز برش میده مشکل خود طلب بکنیم. گفتم یا محمد چی مانا؟ گفت بله امو رقم، یا امو رقم است. مولا را گفتم دیدی برای محبت است یا برای امو مقصدی که الله گفته شده؟ مردم همینطور عقیده داره. شما مردم در شرک مبتلا میکنه که کلی اعمال نیکیش برباد شود و جای جهنم باشه، بوی جنت هم سرش حرام باشه. خب کس نمیفهمه چرا اینطور کارا میکنه؟ مساجد برای الله است. الله میگه فلا تدعو مع الله احدا و کما قال تعالی له دعوت الحق. خاص برای الله طلب کردن چی است؟ حق است. به حق طلب کردن تنها از الله میشه. والذین يدعون من دونه، کسایی که مشکلات خود طلب میکنه، حاجات خود طلب میکنه، من دونی غیر از الله لا یستجیبون لهم بشیء، هیچ نوع اجابت کردن نمیتونه به هیچ چیزی، ولو که ملک باشه و پیغمبر باشه. و تحققت ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قاتلهم، پیغمبر قتل جنگ کرده، لیکون الدعاء کی شود دعا کله لله، تمامی دعا برای کی شود؟ الله. هر عبادت خاص برای الله شود. و الذبح کله برای کی شود؟ عبادت است برای الله شود. استعانت طلب کمک کلها چیست؟ بالله، توسط الله شود، نامه الله. و جمیع انواع العبادت، تمام انواع عبادت چی شود؟ کلها لله، تمام برای الله شود. پیغمبر جنگ به خاطر کرده که همه عبادات برای الله شود، به کسی دیگه عبادت نشود. اگر کسی سجده به کسی دیگه میکرد بعدی باقی نمانه. اگر کسی به نام غیر الله نظر میکنه بعدی باقی نمانه.
اگر از کدام قبر طواف میشه باید باقی نمانه. پیغمبر مبارزه رو به خاطر کرده. و عرفت ان اقرارهم بتوحید ربوبیت، تو شناختی که اقرار امی مشرکین به توحید ربوبیت لم يدخلهم في الاسلام، یا را به اسلام داخل نساخت. و ان قصدهم و یقینا قصد مشرکین الملائکه والانبیاء والاولیاء، قصد از یا به ملائک و انبیاء و اولیاء یریدون شفاعتهم، اراده چی دارن؟ سفارش از وارا دارن در پیش الله. و التقرب الى الله، نزدیکی جستن به سوی الله است. بذالک توسط امی انبیاء و اولیاء. هو الذی حل دماهم، اینمی قصد از یا اولیاء و انبیاء را به نیت شفاعت، اینمی سخن یا را حلال ساخته. چی شانه؟ دماء هم خونایشان و اموال هم مالایشان، دیگه کار نداشتن. اینمی عقیدهشان بود که اینمی چیزا ما را به الله نزدیک میکنه، وسیله میشه برای ما، سفارش میکنه برای ما. اینمی عقیده مال تعرض به مالشان و تعرض به خونشان جایز کرد. عرفت حینئذ التوحید، در این وقت شناخت توحید کلام الذی یمو توحید دعت الیه الرسول، که کل پیغمبرها به سوی ازو دعوت داده. و ابا عن الاقرار به، انکار کرد از اقرار کردن بالای توحید. کی ابا کرده؟ المشركون مشركون. و هذا التوحید هو معنى قولك، اینمی توحید معنای قول تو است که میگی لا اله الا الله. فإن الاله عندهم، چرا که الله به نزد مشرکین کی بود؟ هو الذي يقصد، امو ذاتی است که قصد کرده میشه به حوائج، به تکلیفات، لاجل هذه الامور، به خاطر اینمی امر قصد کرده میشه، به این خاطر که سفارش ما شوه، به این خاطر که ما به الله نزدیک شوم. اله امور میگه، پس معبود و کسی را میگه که به خاطر نزدیکی و به خاطر چی پورا کردن حوائج قصد کرده میشه. سواء کان ملکن، خدا کنه کی ملک باشه، الله بکنه کی ملک باشه، او نبیان یا پیغمبر، او ولیان یا ولی، او شجرتن یا درخت، او قبرن یا قبر، او چیستا جنیان یا جنی باشه. این میره اله گفته میشه. پس کسی که غیر الله را قصد میکنه و مراد از قصدشان فقط تقرب است، در حقیقت عبادت کی را کرده؟ غیر الله را کرده. لم یریدو، این مردم اراده نکرده ان الاله هو الخالق، اله کی است؟ پیدا کننده، الرازق، المدبر. چرا؟ فإنهم يعلمون، این مشرکین میدانستند ان ذلك لله وحده، که خلقت، پیدایش و رزق دادن خاص برای کی است؟ الله سبحانه و تعالی است. کما قدمت لك، مثل که پیش برات تیر کردم. و انما یعنون بالاله، یقینا این مردمای مشرک قصد میکنه به اله ما آن چیزی را، یعنی المشرکون، که قصد میکنه مشرکا فی زماننا، در زمان ما. با کدام؟ به لفظ سید. سید در لفظ عجم یا در لفظ در زمان عرب حاکم و متصرف و کارساز این معنا را میداد. پس یا مراد از الله امی معنا را میگیره. فاعطاهم النبی صلی الله علیه وسلم، پیغمبر برشان آمد یدعوهم، دعوت داد یارا الى کلمت توحید، به کلمه توحید. کدام است؟ و هی لا اله والمراد من هذه الكلمه لا اله الا الله، والمراد من هذه الكلمه معناها، لا مجرد لفظها، مجرد تلفظ ازی این کلمه نیست که اگر آدم بگه لا اله الا الله خلاص من مسلمان شدم. مطلب ازی را بدان، معنای ازی را. والکفار الجهال، کفار جاهلا یعلمون، میدان ان مراد النبی صلی الله علیه وسلم بهذه الكلمه هو کیست؟ افراد الله تعالی بالتعلق، کل تعلقی که با الله میکنی بعد یک و یگانه باشه، کسی دیگر قطع شریک نکن. کل تعلقات با الله در تنهایی و در یگانگی الله بکن، کسی دیگر شریک نکن. مشرکین جاهلان همی گپ میفهمن که لا اله الا الله چی معنا داره؟ تمام تعلقات خود تنها با کی بسته کردن؟ پیوند دادن با یک الله. این را مشرکای جهال هم میفهمن. فین چرا؟ به خاطر کی دلیل میگیره. هو والکفر بما یعبد، دیگه کفر ورزیدن است با آن چیزی که عبادتش کرده میشه من دون غیر از الله. والبراءة منه، اعلان براءت از این غیر الله است. اینمی معنی لا اله الا الله است. این کفار جهال هم میدانه. فانه لما قال لهم، چرا میدانه؟ از کجا کدام دلیل داری؟ بله، وقتی که برشان گفته شد قولوا لا اله الا الله، که همین برشان گفته شد چی گفتن؟ قالوا اجعل الالهه الها واحدا، آیا میگردانه این پیغمبر این قدر معبوده را یک الله؟
این هذا لشیء عجاب. از لا اله الا الله چی معنا را گرفتن؟ مشرکین جهال هم فهمیدن که لا اله الا الله چی مطلب داره؟ بگه که در تمام عبادت ها الله کی است؟ تنهاست. از او خاطر گفتم که قدر معبودا را یک معبود جور کرد. معبودای مردم هم میفهمه این زیارت کیست؟ زردی. این زیارت کیست؟ دیوانه. این زیارت کیست؟ اولاد دادن. این زیارت دندان دردی. این زیارت دیوانه جور شدن. آلهه متعدد. حالی که تو مردم هم میگی که مردم یا یک کشام از کار نیسته، شفا دهنده کیست؟ اگر او سیادانه باشه، اگر بگه زردانه باشه، دندان دردی باشه، اگر گلون دردی باشه، اگر دیوانگی باشه، اگر اولاد دادن باشه، شفا دهنده کیست؟ الله سبحانه و تعالی است. آلی هم شما که همی گپا بزنی چی براتان میگن؟ وهابی جور بکنه تانه. مصنف رحمه الله میگه فاذا عرفت ان جهال الكفار يعرفون ذلك، وقتی رم شناختی که جاهلای کفاری معنا را میفهمه، فالعجب، بسیار جای تعجب ممن از کسی است یدعی الاسلام که دعوی اسلام داره و هو لا يعرف من تفسیر هذه الكلمه، او مردکه از تفسیر کلمه چیز یاد نداره، ما ابو معنا را یاد نداره. عرفه جهال الكفار که شناخته او معنا را کی جاهلای کفار. بل یظن، بلکه مدعی اسلام چی میگه؟ گمان داره ان ذلک هو التلفظ، که کلمه عبارت از چی است؟ بگه راندن، تلفظ کردن بی حروفها، بیننی حرفای کلمه است، من غیر اعتقاد القلب، قلب دقیقه باشه مطلبش بدونی یا ندونی، فقط یک دفعه بگو که میگفتی مسلمان هستی دیگه، بدون از اینکه عقیده قلبی را به یک چیزی از معانی داشته باشی. باز میگه مصنف والحاذق منهم، اموشیاری مدعیای مسلمان چی میگه؟ یظن، گمان داره ان معناها، اول خیج معنا نمیکنه، میگه مجری تلفظ است، اما کسی که معنا میکنه معنای غلط میکنه. کدام است؟ لا اله الا الله چی معنا میکنه؟ لا خالق الا الله، لا رازق. از او خاطر میگه لا یخلق ولا یرزق الا الله ولا یدبر الامر الا الله. ده این معنای درست است یا غلط؟ معنای غلط است. اگر این معنای لا اله الا الله باشه، باز ابو لهب و جهل مسلمان شد و خام هم عقیده را داشت که لا خالق. ابو جهل چه عقیده داشت؟ لا خالق الا الله، لا رازق، لا مدبر، و هم عقیده را داشت. پیغمبر چرا قتل جنگ میکرد؟ اما صوفی با ایمان را میکنه دیگر خود بگذار. برادرای تبلیغی ما که بیایا الله نه دکیدو یقین، ده بنده نه درکیدو یقین، صحیح ده؟ باز برای تو چی میگه؟ که معنی اله الا الله چیسته؟ نشته دی مالک، نشته دی رازق، نشته دی خالق. این معنی غلط است. کسی که لا اله الا الله را این طوری معنی میکنه قطعا نادرست و غلط است. چرا اگه این معنی را بکنی باز خود ابو لهب و ابو جهل کلش مسلمان شمرده میشه، همین عقیده را وام داشتن، حالا که خود کلمه داخل نبود. معنای کلمه است که لا معبود بحق الا الله، معبود بر حق کسی که لایق پرستش و بندگی است غیر از کی؟ غیر از الله دیگه کس نیست. از خاطر اینجا چی میگه؟ فلا خیر فی رجل، نیست خیر در اون شخصی که جهال الکفار اعلم منه، جاهلای کافر از او که خوب عالم است. جاهل کافر معنای لا اله الا الله را یاد داره و این مدعی مسلمان که دعوی اسلام داره این معنیش یاد نداره. بما چیسته؟ بمعنی او کسی که خیلی عالم است به معنی لا اله الا الله. اذا عرفت ما قلت لك، وقتی که شناختی چیزی را که ما برات گفتم، من معرفت القلب، من معرفت قلب، از معرفت قلبی که عقیده داشته باشی، و عرفت الشرك بالله، و شرک به الله را تو شناختی، الذی شرک قال الله فیه، که الله در حق شرک گفته. چی گفته؟ ان الله لا یغفر، الله بخشش نمیکنه، یشرک به، که شرک امر الله کرده شود، و یغفر ما دون ذلك، بخشش میکنه او گناهی که پایین است از شرک کرده. خب برای کی؟ لمن یشاء، برای کسی که الله بخواه. شرک نمیبخشه بدون توبه. یک آدم وفات میکنه از شرک توبه نمیکنه، شرک اکبر نه تنها که خود بخشیده نمیشه، کل اعمال نیکی تم اف سبیل الله برباد میکنه. بوی جنت در دماغت نمیاد،
میگه وقتی که توحید و شرک تو شناختی و عرفت دین الله، شناخت دین الله را الذی چیستا بعث به الرسول که روان کرده به او دین پیغمبر را من اولهم الى آخرهم از اول تا آخره. کدام بودم؟ امو دین چیست؟ توحید الوهیت، یعنی الله را در عبادت بگو یکو یگانه دانستن. الذي امو دینی که لا يقبل الله من احد، قبول نمیکنه الله از هیچ کسی سواه غیر از همین دینه، غیر از دین اسلام دیگر قبول میکنه. او مراد از دین اسلام دین چیست؟ توحید الوهیت، یعنی الله را در عبادت یگانه دانستن. و عرفت ما اصبح غالب الناس فیه، و تو شناختی که گردیده معظم یعنی اکثریت مردم فیه من الجهل در ای از جهالت بهذا به ای گپ بالکل جاهل است نمیفهمه. افادک فایدتین، دو فایده برای تو شده. اول الاولا الفرح بفضل الله، خوشی به احسان الله و برحمتی به رحمت الله. ای گپاره که شما شنیده یک جایزه را نقد گرفته، قبل از جایزه که براتان وعده داده شده مادی. این جایزه تر جایزه است که اگر این تحقق بخشیدی در قلبتان جا داده سبب نجات آخرتتان میشه، سبب سرفرازی دنیاتان میشه. چرا؟ احسان و رحمت الله سری تو شده. الله برات میگه كما قال تعالى قل بفضل الله وبرحمته، بفضل الله ورحمت الله فبذلك بهی فضل و رحمت فلیفرح، باید که خوشیش کنه. هو خیر، اینمی خوشی به فضل و رحمت الله بهتر است مما یجمعون، از آن چیزی که مردم جمع میکنه. بیلدینگا جور میکنه، بادیگاردا داره، خیلی دنیا داره، طلا داره، هر چیز کش و فش داره، منصب داره، شهادت نامه داره، مرتبه و مستواها داره، اولاد داره، زن داره، فرزند داره، هر چیز داره، از کلش کرده. فضل و رحمت الله از همه کنه چی است؟ بهتر. در تفسیر ازی مفسرین مختلف اقوال گفته، راجح ترین تفسیر چی است؟ فضل از الله کتاب الله، رحمت الله فهم کتاب الله است. فضل الله چی است؟ قرآن است. رحمت الله چی است؟ فهم قرآن است. ایمان قرآن و چی خلاصی قرآن کریم چی است؟ توحید بگه الوهیت. وقتی که تو فهمیدی توحید الوهیت دانستی، احسان الله سرت شده، رحمت الله و از همه چیزایی که مردم جمع میکنه بهتر است. اول خوشحالی برات حاصل شد. انشاءالله ما خودم از این که عظیم نعمت نمیدانم، بلی وجود من نعمت است که الله پیدا کرده، لیکن او وجود چی کنم که توحید نداشته باشه، عقیده صحیح و سالم نداشته باشه. او وجود خوب از معرض چی واقع میشه؟ بگه مار، گژدم، آتش جهنم، بگه اما چیزایی که ایج انسان تحملش نداره. و چی وجود به چی به درد میخوره؟ بزرگترین نعمت است. اول فایده. دوم فایده و افادک ایضا الخوف العظیم، برای تو افاده کت خوف بزرگه، ترس خیلی بزرگ از الله، از شرک. فإنك اذا عرفت ان الانسان يكفر، وقتی که تو شناختی که انسان کافر میشه به کلمت، به یک کلمه یخرجها من لسانی، که میکشه مو کلمه از زبان خود، و قد یقولها در حالی که میگویشه و هو جاهل، این نادان است، فلا يعذر بالجهل، معذور دانسته نمیشه به نادانیش. وقد يقولها گاهی وقت می کلمه شرک میگه و هو یظن انها تقربه الى الله، او گمان میکنه که مرا به الله نزدیک میکنه. او صدا میکنی که یا شیخ عبدالقادر الجیلانی شیئا لله، تو گمان میکنی که مرا به الله نزدیک میکنه، حالان که کلمه چی کرد؟ تو از دایره اسلام میکشه. چطور میکنی؟ کما ظن المشرکون، مثل که گمان مشرکان میکرد. خصوصا بالخصوص، یعنی وقتی که تو فهمیدی که انسان کافر میشه به کلمه، خصوصا ان الهمک الله تعالی، اگر بری تو الهام کرد در قلبت گذاشت، ما او چیزی را قصه چی عن قوم موسی علیه السلام که قصه کرده بیان کرده الله از قوم موسی علیه السلام مع صلاحهم، امروزی که قوم موسی علیه السلام صلاحیت داشتن و علمهم عالما بودن، انهم اتوه قائلین، که آمدن پیش موسی علیه السلام قومش در حالی که میگفتن از رود نیل الله نجات داده شد، معجزه بزرگی که بالکل عقل نمیپذیره، آب میتور تپه تپه استاد شده تیر شده،
بعد از تیر شدن و غرق شدن فرعون به موسی علیه السلام چی میگه؟ اجعل لنا الها کما لهم آلهه. قوم دیده که اونجا در گرد بوتا چی بودن؟ گوپرست بودن، گو در مابین گذاشته بودن، در گردش رقص میکردن، چک چک میکردن. قوم موسی علیه السلام هم به موسی علیه السلام چی گفتن؟ اجعل لنا الها کما لهم آله. برای ما یک معبود جور که مثل که الله اکبر. موسی علیه السلام گفت که اینطور گپا میزنی حالی شما هلاک شوی. فحین ازن یعظم دی وقت خیلی بزرگ میشه خوفک خوف تو و حرسک حرس تو علی ما یخلصک، بالای آن چیزی که تو را خالص بسازه، خلاص کنه تو را از شرک. فحین ازن یعظم خوفک و حرسک علی جیستا ما یخلصک من هذا و امثالی، از این شرک و امثال شرک بالکل خودداری میکنی. اینا آلی تو خوف الله در قلب پیدا شده، فایده دیگر را گرفتی. اینی تالی را یک بخش مقدمه بود. بخش دوم مقدمه و علم ان الله سبحانه من حکمتی، بدان که الله متعال سبحانه از حکمتش لم یبعث نبیا، بنابر حکمت تقاضای حکمت الله نفرستاد پیغمبر به هذا توحید، به اینمی توحید، الا جعل له اعداء، مگر گردانید برای پیغمبر دشمنا را. کما قال تعالی، تا دین روزی تو آدمی خوب هستی، نگو مردم که به قبر سجده کن، نگو یا سخی صاحب برش، نگو که تو یا سخی صاحب، نگو اتر خوب جوان هستی، کلگی مدح تو را میکنه، میگه بچه فلانی فرشته است، فرشته همین طور میگه. خو که گفتی که آجی صاحب یا سخی صاحب نگوی شرک است، در قبر سجده نکو شرک است، به پیر صاحب سجده نکو شرک است، یک دم میگه تو خو بسیار آدمی خوب بودی، حالی وابی شدی. اینجا توحید دشمن داره. الله می فرماید و کذالک جعلنا، اینمی قسم ما گردانیدیم لکل نبی، برای هر پیغمبر عدوا دشمنا. کدام رقم دشمنا؟ شیاطین الانس والجن، شیطانای انسی و جنی. انسان ها دشمنای انسی پیدا میشن، جنی خواهست وسوسه و عصا میکنه، تو را بزدل میسازه، کی گپ ظاهر نکن که مردم اینطور میکنه تا اینطور میکنه تا این قدر تو را گیرو گپ میده که پرسان نکن. اگر ما توصیه بعضی دوستا را قبول کنم، بعد از خانه خود دیگه بگوید نبرایم خلاص. عجیب گپاست. این وسوسه ها می باشه، انسان خیلی درگیر میسازه. او شیطانای انسی را ندیده ای تو چی گپا میزنه؟ چی میگه؟ خوب آدم خواهست لیکن تفریقه را مندازه. آسان میگم چقدر خوب آدم است، خود تفریقه از کجا پیدا میشه؟ شرک رد کنی تفریقه، دعوت به سوی قرآن حدیث تفریقه را از بین میبره یا پیدا میکنه؟ از بین میبره، کلگی را جمع میسازه. و یا اون چیزی که سبب تفریقه است که خودشان میکنه او را ملامتی نمیدانه، او را گناه نمیدانه. تو که دعوت به سوی وحدت میگی، تو را میگه یوحی بعضهم. اینجا وحی به معنی چی است؟ وسوسه کردن است. وسوسه میکنه بعضی از الی بعض به بعضی دیگه. چی را وسوسه میکنه؟ زخرف القول، گپای زرندوده که ظاهرش خیلی نیک لیکن در مابین لفافه زهر است. غرورا برای فریبکاری یکی به دیگهش میگن. ولی من میرم در ترجمه، صحیح ترجمه خوب کار است، خب فکرت باشه که باز یک چیز داره در آخرا باز زیری پلو مولی میبرایه. چی مولی میبرایه؟ قرآن است، کتاب الله در پیش روی از کجا میشه؟ من خود 10 سال اینجا درس میخونم، چیزی برام نمایان نشده. عجیب گپا را میزنه، اتور زرندود میکنه گپا را که پرسان نکن. باز چی میگه؟ برو گپای از یار از همفر انگلیس سوال کن که او چی میگه. جاسوس انگلیس که اقرارا کرده، جاسوس انگلیس هم کارکردگی های خود برای ما و شما قسم میکنه، رازای خود برای ما برملا میکنه که ما تو بشناسیم رازایش. عجیب عقل. وقد يكون لأعداء توحید علوم كثيرة. دشمنای توحید ترام نیست، مردمای خیلی فهمیده می باشه و کتب برایشان علوم زیاد است و کتب و حجج، کتابا می داشته باشه، دلایل می داشته باشه.
از جان خود میگی؟ نه. قال تعالی فلما جاءتهم رسلهم، هرگاه که آمد برایشان پیغمبران علیهم السلام بالبینات، با معجزات، فرحوا بما، خوشحال شدن با آن چیزی که عندهم به نزد از یا بود، من العلم، از علم. سری از این گپا خود معلومات داشت که این معجزه است، بالکل میفهمی و خوشحال میشدن، صاحب علم بودن. آل مصنف میگه اذا عرفت ذلك و عرفت ان الطریقه، وقتی که توی را شناختی و این شناختی که طریق به سوی الله لا بد له من اعدا، به سوی الله که میری حتما دشمن داره، قاعدین علیه، سریران نشسته است، اهل فصاحت، بسیار فصاحت داره، و علم، صاحب علم است، و حجج دلائل است. تمام روزی ترگپارا مردم هم میگه فلانی خان ولی صاحب که فلانی خود دیده بود چه که گرفتن یک دفعه توجهشون طرف شد. فلانی کس پیر صاحبه یک کمی سبک دانسته بود، پیر صاحبه هم رفت نماز صبحکی در پشت سرش استاد شد، توجه سلبی کرد، مناسب جای با جای استاد شد، الحمدلله زبان نمیاد، زور میزنه. آخر پس روی دور داد و زرا کرد در پای پیر صاحب غلطید که توجه در بدر کردی. و لعنت الله سری تو نشوه. اینقدر مخلوق الله، اینقدر مظلومات بمایی تاراهای بفنوت میموره، این پیری بگه نجسی تو یک توجه سلبی ببو تارا نمیتونه که مسلمان ها را نجات بده، ملاره توجه سلبی میتونه. عجیب است. برای ما میگه قرآن میگه که یا اینی شیطان بزرگش از خاطر میگه فالواجب علیک ان تعلم من دین الله، واجب سری تو چی است که دین الله را یاد بگیری. ما امو قدر مقدار یسیر صلاحا لك که بری تو صلاح جور شود، تقاتل به هؤلاء الشیاطین که جنگ کنی با امرای شیطانا. قال امامهم و مقدمهم، پیشروی از یا و امام از یا کیست؟ ابلیس لعین. لربک، به پروردگار تو قسم یاد کرده عز و جل. چی گفته؟ لاقعدن، خامخا ضرور میشینم، لهم برای بندگانت، صراط کل مستقیم، در راه مستقیم تو، در توحید، راه توحید تو. صراط مستقیم چی است؟ بگه عبادت، بگه یک الله را عبادت کردن است. ثم لآتینهم، باز آمدن میکنم، من بین ایدیم از پیش روی و من خلفهم از پشت سر و عن ایمانهم از طرف راست و عن شمائلهم، مراد از هر طرف ماندویش نیستم. ولا تجد اکثرهم شاکرین، نمیابی تو اکثری مردم که قدر نعمت تو را داشته باشن، یعنی تو موحد یارا پیدا نمیکنی، موحد پیدا نمیکنی. حتما امرای چیسته؟ توحید یک نوع شرکم چی میکنه؟ یک جای میکنه. شفا را الله داده. خود گفتم باز چی میگه؟ والا الله پیرانی پیر صاحب چی کرد؟ بگه سرم رحم کرد. الله و کی؟ بگه پیرانی مادری ما وقتی که تو را رخصت میکنم از فاریاب از تخار و بدخشان روان میکنه، باز چی میگه مادری؟ برو بچیم در دامن الله و سخی صاحب انداختن تا الله تنها نمیتونه که تو را پناه بده تا که سخی صاحب قطش نباشه، نعوذ بالله. ولكن اذا اقبلت على الله، خو نترسی که آلی بیخی ور خطا شوی، عیبت زده شوی که والا رفتیم در چاه. نه لیکن وقتی که تو توجه کنی به الله و اصغیت الی حجج الله، گوش به قرآن بمانی، به حجتای الله و بیناته، به دلایل الله، فلا تخف ولا تحزن. الله چی گفته؟ ان کید الشیطان کان ضعیفا، تدابیر و سازش‌ها و پلان‌های شیطان چیست؟ ضعیف است. والعامی، چقدر نقطه خب عمیقه میگه، آدم عامی که الفبا را یاد نداره، من الموحدین یغلب الالف من علماء الجس مشرکین است. حالا مو تو رسانه یک محصل 4 روز درسا را نخوانده، یک هفته در ترجمه شیشته، برو مولوی را بگوی که 20 سال تحصیل کرده، جای به جای بند است، جای به جای. یک دلیل از پیش سوال میکنه، کما قال تعالی و ان جندنا لهم الغالبون. وقتی که تو موحد شوی لشکر الله جور میشه، جندی و عسکری الله جور میشه و الله وعده کرده که لشکر خود غالب میکنه. فجند الله هم الغالبون بالحجه واللسان، بزبان، کما انهم الغالبون بالسيف والسنان، توسط شمشیر و نیزه هم غالب است. و انما الخوف على الموحد الذي، ترس بالای موحد است، يسلك الطريق که در راه روان است لیکن بیچارگی خلی صلاح است و لیس معه صلاح. صلاح چی است؟ بگه
به فهم دین که دین یاد داشته باشی. و قد من الله علینا بکتابه، الله احسان کرده بر روان کردن کتاب خود، الذی جعله تبیانا، که گردانیده کتاب بیان کننده لکل شیء، تمام اموری که ما احتاج ماست او را بیان کننده، و هدی و رحمه و بشرا للمسلمین، هم برنامه هدایت است و هم ذریعه رحمت است اگر عمل کردیم، و خوشخبری است برای کسی که تسلیم میشه به نظام الله. فلا یاتی صاحب باطل بحجت، یک صاحبی که باطل پرست است هیچ دلیل آوردن نمیتونه الا و فی القرآن چی است؟ ما ینقضها، امو دلیلی است که دلیل از او را میده میکنه، و یبین بطلانها، و بیان میکنه بطلانش، کما قال تعالی ولا یاتونک بمثل، بری تو هیچ نوع مثال نمیاره الا جئناک بالحق، مگر میاریم بری تو بالحق و احسن تفسیرا، این آن چیزی که واقعیت داره و بهترین تفسیر براتون میاره. کل حجت یاتی به اهل الباطل، تمام دلایلی که اهل باطل میاره الی یوم القیامه ما در مقابلش دلیل میاریم. و انا اذکر لك اشیاء مما ذکر الله، ما چیزایی را ذکر میکنم که الله ذکر کرده فی کتابی، در کتاب خود، جوابا لكل ما احتج به المشرکون، این جواب برای تمام دلایلی است که مشرکان دلیل گرفته فی زماننا، در زمان ما، علینا بالای ما. فنقول میگیم جواب اهل الباطل از چند طریقه است؟ دو طریقه که مجمل، یکی مفصل. جزاكم الله خیرا و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. که پاکیست برای از هر قسم عیب و نقصان، از شریک، از عیب، از نقصان پاکیست برش. بالعبادت، تنها دانستن الله در چی است؟ در عبادت. خیر، اینو ما اینجا دو چیز باید بشناسیم، تنها دانستن الله را بشناسیم در عبادت، و عبادت چی را میگه که باز ما الله را تنها دو بشناسیم. آلی عبادت چی را میگه؟ دو تعریف برای عبادت است. هر آن چیزی را که الله امر کرده، فرمان داده که انجام داده شود، او به نام چی یاد میشه؟ عبادت. بس یک تعریف عبادتی است. یک تعریف شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله میکنه، هر قول و فعلی که مرضی و پسندیده به نزد کی باشه؟ الله سبحانه و تعالی. بس اولی ما فهمیدم که عبادت خیلی مفهوم عام بوده و کلش باید به خاطر الله سبحانه و تعالی باشه. باید الله را دی خاص بسازی، به کسی دیگری کار نکنی. نماز میخوانم عبادت است، برای کی باید بخوانم؟ این حالی فکرتان باشه. اگر من نماز اینجا به این خاطر خواندم که پسان محتسب میه باز جریمه میکنه، افراد الله در عبادت نشده. از شما الحمدلله محسرینی هستی که خیلی دلسوز سری مردمیتان هستی. امین مطلب به عوام کدامگاه بیان شده؟ به عوام بیان کرده باشیم که بفهمه که من نماز خالص به خاطر رضای الله باید بخونم. من که با تو رو برو میشم، قاش خدا ترش است واز میکنم، به چهره بشاش قطع تکلم میکنم، این عبادت است یا نیست؟ عبادت است. چرا عبادت است؟ به خاطر که این مرضی الله سبحانه و تعالی است. چرا مرضیش است؟ الله امر کرده. الله چی کرده؟ چرا که امر رسول به مثل امر کی است؟ به مثل کی است؟ و من یطع الرسول فقد اطاع الله. و رسول الله چی میگه؟ و من المعروف ان تلقى اخاك بوجه طلق. ماشاءالله. یکی از جمله امور معروف، آن چیزی که در دین شناخته شده و موجب ثواب است که تو با برادر خود با چهره بشاش ملاقی و روبرو شوی. دین اگر یاد بگیریم یقینا این دنیا جنت میشه. اگر دین واقعا یاد بگیریم همین دنیا جنت است. بفهمیم، درک بکنیم. تو را درک بکنیم که نشسته. استاد از شاگرد درک بکنه که این شاگرد چقدر نیاز داره و با کدام سیستم ما درس برش آسان بسازم. کوشش بکنم ترحم بکنم که وقتی از این ضایع نشود درس آسان بسازم.
ما پسانی گپا را فهمیدیم. پسان الله معافی کنه در ابتدای ما. خوش به این بودیم که یک درس خیلی پیچیده بسازیم که شاگرد خوب دو منحصر بسازیم و زیاد وقت سرش تیر کنیم. کلی مدارس پاکستان که بری ملای نمی رقم است. فلانی مولی میگه ده کلمتو را ده یک ما خوانده. الهی ده منطق یک کتاب است به نام سلم العلوم. دو یک کلمه سبحانه بعد از ما اعظم شانه. خلاص کی 3 ماه تیر میشودی سبحانه خلاص. بطور زیای وقت بود. آلی من میفهمم که یا الله این استازای ما به الله چی جواب میگه؟ این چی مطلب؟ این چی فایده داره این منطقه که تو میخوانی آدم کافر میسازه؟ به این پیمانه و این قدر زیای وقت تا آلی را در مدارس تخته و قلم وجود نداره. ضربتا. آلی تو خود چی بفهمی که ضربو؟ یاد بگی نمیره. او مرد که این مقصدش نمیفهمه دیوانه میشه. تخته را بگذار، آسان کار کن. در یک روز یک باب مکمل کار کرده میتونی. یک قدر آسان است که هیچ پرسان نکن. ما وقتی که اینمی کتابای اینی طور شخصیت ها را خواندیم فهمیدیم که استاد چقدر ترحم سر شاگرد داشته باشه و چقدر کوشش کنه که درس آسان بسازه، مطلب درست بسازه که در ذهن بنشینه. آلی فهمیدیم. الحمدلله. آلی که شما یک تفلک هم در حلقات ما بری از پیش سوال بکنی که اینی چیز عبادت است یا نه، جواب براتان میگه بالکل. خوی کار برای کی بکنیم؟ خلاص سلام آمدی میای یا یک سری برادر تیر میشی چی بکن؟ سلام عبادت است یا نیست؟ بالکل عبادت است. چرا عبادت است؟ مرضی الله سبحانه و تعالی است. امر کرده و اذا حییتم بتحیه فحیوا باحسن منها. خب آلی بعد از پیغمبر برات گفته که کی جلتی میکنه تلفن میگی الو مرگن الو که می تلفن آمد السلام علیکم و رحمت الله و برکاته از پیش دستی نکنه. البادئ بالسلام بریء من الکبر. شروع به سلام بکن از پیش نشو. اسلام یاد بگی باز بعد از زندگی را میفهمی. لذت زندگی را، شیرینی زندگی را مکمل تو میفهمی. خب ما زندگی دور از اسلام کردیم. آن چیزی که اسلام است خوش بودیم که وسایلی چی را خوانده باشیم منطقه قرآن و حدیث هیچ وجود نداشته باشه. ما حدیث خواندیم خب به نیت عمل نخواندیم، به نیت چپه کردن خواندیم. مذهب ما حدیثش در دیگه کتاب است. این منسوخ است، این تاویل شده. و مردکه این حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم است. الله اکبر. الله رحم بکنه. سری عمر خود بسیار بیالی افسوس میخورم. یقین به الله بکنه که کاش که او سالای ما در حدیث تیر میشد. او سالایی که ما تیر کردیم. گاهی ما دوستا را میگم، شما را میگم، بهترین وقت است برایتان. به الله قسم الحمدلله یک توصیه درست خو ما براتان میکنیم که مطالعه کنی، دنبالی علم بگردی، تلاش بکنی. نبود یک استاد والله به الله قسم بر ما توصیه نکرد که حدیث بخوان، کوشش در حدیث بکو، وقت کم است، کاری دعوت پیش ببر، تو مسئولیت داری، شما باور به الله متعال بکنی. نبود برای ما. آلی برای ما و شما الحمدلله همه گپا وجود داره. او خودی کتاب برای ما بیان میکنه. توحید کجا بود؟ توحید ما کی میشناختیم توحید چی را میگه؟ پس هر امر مرضی و پسندیده به نزد الله عبادت است. الله را دینمی عبادت تنها دانستن ای را توحید چی میگه؟ الوهیت میگه. و امی توحید اصل مقصد آمدن کیست؟ انبیاء علیهم السلام. جنگ و عداوت قوما با امرای پیغمبرها در کدام توحید است؟ دینمی توحید الوهیت است. در ربوبیت نیست. پشتی سر میآید مکمل براتون ثابت میشه. از امو خاطر به خاطر ازی که تو شاگرد خوب بفهمی که توحید چه اهمیت داره، شیخ رحمه الله برات میگه و هو دین الرسول. اینمی توحید عبادت دینی کی بود؟ پیغمبران علیهم السلام. پیغمبران دینشان یعنی آن چیزی که در زندگی عملی پیش میشد اینمی گپ بود. مردم فراخواندن به می گپ بود که عبادت به کی خاص بسازی؟ به الله الذی
او نمود دینی که ارسلهم الله روان کرد فرستاد امی پیغمبران الله سبحانه و تعالی بهی بینمی دین الی عباده به بندگان خود. وقتی که دین کلی پیغمبران علیهم السلام است و الله پیغمبران را به خاطر اینمی دین روان کرده، چه اهمیت داره این توحید؟ خب ما و تو امتی رسول الله صلی الله علیه و سلم هستیم، میشناسیم. نظر عبادت است. بیبی و مادرم با کی کرده؟ به نامی بگوی نظری دیگچه به نامی کی کرده؟ فلانی بابا، سخی صاحب، فاطمه زهرا. عبادت است. دعا را به کی کرده؟ آواز به کی داده؟ یا پیرانی پیر صاحب برس گفته یا الله برس؟ اولاد از کی خواسته؟ شفا از مرض از کی خواسته؟ حالی ما شما درک میکنیم که چقدر دور بودیم. فاولهم نوح علیه السلام، اولی رسول نوح علیه السلام است. چرا آدم علیه السلام نیست؟ از نوح علیه السلام که در 6 علیه السلام، ادریس علیه السلام هم پیش است. اوی میگه که اول رسول نوح علیه السلام است. بله بیادرم، یکی نبی است یکی رسول است. در بین نبی و رسول فرق است. یک فرق بعضی علما بیان میکنه لیکن فرقشان ضعیف است. رسول میگه کسی است که مامور به تبلیغ شده برسان، و نبی کسی است که مامور به تبلیغ نیست. الله برش وحی کرده خب بازو به کسی رساندن مکلف نیست. این تبلیغ بالکل این تعریف چی است؟ ضعیف است. پیغمبر باشه و تبلیغ نکنه هیچ امکان نداره. از او خاطر راجح ترین فرق در بین رسول و نبی ده چی است؟ رسول کسی را میگه که شریعت جدید برش آمده باشه، ولو که شریعت سابقه است خو نزولش چی شده؟ دوباره جدیدن شده. اینی را رسول میگه. نبی کسی را میگه که به شریعت پیغمبر سابق مامور است که به مردم برسان، او را نبی میگه. پس آدم علیه السلام و شیس و ادریس علیهم السلام و دیگه پیغمبرها که از نوح علیه السلام پیش بوده و انبیا بودن، چی بودن؟ رسول نبودن. چرا؟ تا نوح علیه السلام امو یک دین بوده، امو یک نظام بوده، شرک نبوده، مخالفت نبوده، کلگی به یک منهج روان بود، هیچ کدام فساد نبود. فساد در زمانی کی پیدا شد؟ نوح علیه السلام. از کجا پیدا شده؟ اول دفعه که شرک پیدا شده از دستی بگوی غلو یا از حد تجاوز کردن یا افراط و زیاده روی کردن در شان کی؟ اولیاء، بزرگای دین. در اون تاریخ هم شرک اساسش یا بنیادش از کجا شروع شده؟ بگوی از اینکه در حق اولیاء آنقدر عقیده افراطی را داشتن که واره مرتبه شانه بگوی از اصل مرتبه شان بالا تراشیدن. و مخلوق است، خود تو صفت چی را برش ثابت کردی؟ خالقه. حالی مردم میگه شما کرامت قبول نداری. کدام کرامت؟ کرامت ها بسیار اقسام داره. یکی کرامت انسانی است، او برای کافر هم است، برای مسلمان هم است. کسی منکر شد کافر میشه. ولقد کرمنا بنی آدم. این کرامت کدام کرامت است؟ از سایر مخلوقات تو را جدا کرده، احسن تقویم جور کرده تا، استعداد فکر برات داده، حاکم جور کرده تا، مخدوم جور کرده تا، کلی چیزای دیگه خدمتگاری تو است. کرامت تو را داره. بله. یکی کرامت خصوصی است که برای یک شخص داده میشه. این را هر کس که منکر شود چی میشه؟ کافر میشه. مریم علیه السلام میوه های عجیب و غریب برش موسمی می آمد که او موسمی میوه نبود. کرامت عزتمندی الله کرده یا نکرده؟ کرده. کرامت است. بله بیادر، ما از کرامت منکر نیستیم، از الوهیت منکر هستیم. شما به یک ولی کرامت قائل نیستی. چی را قائل هستی؟ الوهیت قائل هستی. شفا دادن این صفت کیست؟ بلا اسباب و وسایل. بلا آواز شنیدن بلا اسباب و وسایل. بگوی اولاد دادن بلا اسباب و وسایل. علم داشتن در مشکل یک کسی بلا اسباب و وسایل. این کاری کیست؟ صفت الله یا صفت مخلوق؟ پیغمبری صفت داره؟ خب بعد از الله بزرگترین مقام از انبیاء علیهم السلام است. خدا بین انبیاء علیهم السلام بزرگترین مقام از کی است؟ از رسول الله صلی الله علیه وسلم. خب مریض شفا داده میتونه؟ ها؟ اولاد داده میتونه؟
چقدر خوب می بود که 10 بچه می داشت پیغمبر علیه السلام که در هر جای استاد می شد 10 بچه سوته در دستش در پشت سرش استاد می بود دعوت میکرد. بسیار نیاز داشت نه؟ لا اقل مراقبتش خو میکرد. لیکن برای پیغمبر بچه بود بگه پیدا شد و کلش چی شد؟ رفت از دنیا. این به خاطر عزیزته که به مخلوق نشان داده شود که رسول الله با اینمی منزلت و مقام خود اولاد به کسی داده نمیتونه. در روزی که وفات میکنه رسول الله چقدر تو سرش است؟ عایشه رضی الله عنها چی میگه؟ یک خمیسه یک دستمال بود که تر میکرد سر پیشانی مبارک میموند باز میگرفت باز تر میکرد باز از دستی که تو فرا گرفته بود از خود تو دور کرده تا نیست. عجیب است. خیلی امروز اینطور کسی که ناشناس نامشام نمیشناسی دولکی بابا برش میگی دول زده. دیگهش چی میگه؟ مجرد باباست توی نکرده. دیگهش چی میگه؟ چلگزی بابا. خلاص او بابا حالی هر چیز داده میتونه. هم اولاد داده میتونه هم شفا داده میتونه هم هر چیز میتونه. ببینید چقدر تلبیس میارنه. این شبهات پشت سر میایه. حالی در این تاریخ هم این شبهات است. مردم عوام میگه یا کرامت قبول نداره. مردم عوام میگه که کرامت اولیاء را دوست نداره. خلاص یا شیطان اولی میگه تو دوستی قطعی از او میتونی قطعی شیطان دوستی شو یا دشمنی؟ کسی که مخلوق به سجده خود دعوت میده او شیطان است یا ولی است؟ تو را دوست داری یا دشمنی قطعش بکن؟ دشمنی باید بکنی. خویا مردم هم میگه کسایی که این ولی را قبول نداره. مردم بیخبر است فرق نمیتونه ولی و شیطانه. از او خاطر تو را متهم میکنه. این شبهاتی بود که علیه کی میشد؟ بگه شیخ محمد رحمه الله خوالی بر ما واضح شد. اول رسول نوح علیه السلام است. ارسله الله الى قومه روان کرد نوح علیه السلام بس قومی خود لما غلو هرگاه که یا غلو کردن است حد تجاوز کردن. یا اهل الكتاب لا تغلو فی دینکم در دینتان غلو نکنید. عیسی علیه السلام انسان است الله نیست ابن الله نیست ثالث ثلاثه نیست. از او خاطر خو در مورد صالحین مردمای نیکی زیاده روی کردن. کی بودن؟ ودن چیسته؟ بگه ودن و سواع و یغوس و یعوق و نصر 5 شخص بود. در حدیث بخاری شریف آمده که یا 5 نفر صالحا بودن مردمای خیلی نیک بودن. زمانی که وفات کردن مردم به این خاطر که عبادتای از وا در ذهن از یا باشه مثل که ما و شما کارنامه های تاریخی یک شخصیت چی میکنیم؟ نگاه میکنیم که از یاد نروه. شمشیری بابا را همونجا ماندیم که قطع انگلیس چی کرده؟ بگه جهاد قطعش کرده. این تفنگی بگه چکمقی از دور نمیفروشیم هر قدر قیمت از پیش ما میگیره میگه نه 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 این از بابایم است قطعی ازی کی را چی کرده؟ از او خاطر این 5 نفر صالحا بود. زمانی که وفات کردن این مردم به این نیت که عبادت از واره فراموش نکنه و انگیزه عبادت یا رغبت و شوق عبادت دیا پیدا شود اول گرفتن صورتای از یارا چی کردن؟ کشیدن. اول مسئله از صورت شروع شد. از او خاطر تصویر در اسلام من آمده. باز پسانا صورت خو گوی گل میشد و گوی خط خاک می آمد. گفت نه چقدر خوب میشه که مجسمه جور کنیم. صحیح است؟ گل و ایگا پارا یک جای که در او زمان خو مردم خیلی قابل بود. چهره انسان دمو بگه ساختمان خود اینطور ترسیم میکرد که هیچ پرسان نکن. یارا ساختن. باز ایرا کم کم احترام و تعظیم میکرد که شکلی کی است؟ از امو صالحا است. بعدی توهین نشوه. احترام و تعظیم و دست اینجا گرفتن. پسانا در ذهنشان ابلیس لعین ایرا انداخته بود که یا بسیار مقرب پیش الله است. اگر احترام از یارا میکنی شما اونجا قابل قدر میشه. خیر چی رقم احترام کنیم؟ نه لچ باید بینه باشه. بانک یک بلک رخت خیلی زیبا را بیارم میره بپوشانم. یک واده ای رخت پوشان دیگه واده باز چی کردن؟ آمدن ای را بوسه کردن که تبرک حاصل میکنیم. دیگر واده توافا را شروع کردن. قرنها تیر شد آیسته 100 سال 1.5 سال بعد از او ابلیس لعین آمد که اینم یا قابل عبادت است. لیکن یار خالق و مالک نمیدانه. میگه الله وقتی که یه شما عبادت میکنه به الله یا خیلی محبوب است واسطه شد
برای الله پشت سر برای ما بیان میکنه. همین مطلبه. از او خاطر شروع کردن عبادت کی را؟ بگوی صالحین. مبدأ و آغاز شرک از کجا شروع شده؟ بگوی از افرادگری در چی؟ بگوی تعظیم صالحا و اولیاء. همین نقطه را امروز در جامعه خود شما میبینی یا نمیبینی؟ این قبر از کی است؟ این قبر مولوی صاحب یک ملنگ بود. خب چی رقم ملنگ بود؟ والا دیگه نمیفهمیم. دمی زمستان هم دیریم برفا دمی کو بود. خالی چی شده؟ این چی کمال داره؟ دوستی خدا بود. چی رقم دوستی؟ خدا را میگه. خب ما میگیم دوستی الله بود. چی رقم دوستی الله بود؟ سیکو دایی کو زمستان تیر میکرد. او مرده که باز خو گرگ بسیار دوستی الله میشه و مستی میکنه در برفا. چی رقم از پیش با سوال بکو که خو ملنگ بود نماز شدیده بوده؟ نه. کدام نماز جمعه می آمد اینجا خود دیگه منطقه نماز جمعه خوانده نمیشد، اینجا زندگی میکرد. خو نماز جمعه را خوانده؟ نه. یک نماز با جماعت خوانده؟ نه. کلمه را میفهمید؟ نه. در کدام مدرسه درس خوانده؟ نه. خو چی؟ کدام مظلوم کمک کرده؟ نه. کدام یتیم دستش دست کش کرده؟ نه. همیشه از مردم چی؟ پایین میشد به زور بی اجازه از دکان هر چیزا میگرفت میبرد. اوه اینه چورگر، اینه بدماش. فقط اجازه هم نگی هر چیزا بر قرار اونجا خواب بکن. خیر و خلاص. حالی چی شده ای؟ بگوی ولی شده. حالی دیگه نمیبینی؟ این پنجه چینار کی دیجاست؟ پنجه چینار خو از ملنگ نیست. پنجه چینار خو چشمه است. نیال آورده اینجا کلان شده، کس دیگه از پیش نبرده. پنجه چینار است دیگه. حالی کلان درخت بوده. حالی این خو کمالی از این نیست. اگر این طور باشه این مملکت های کفری که بری کوههای چین خودیده چی عجیب کوها داره میبینی؟ او را چه قسم میکنی؟ عجیب که پس ما در بدر بمی شدیم. امین نقطه را که مصنف رحمه الله براتان بیان میکنه آغاز شرک از کجا شروع شده، آیا امی پدیده فی الحال در جامعه ما هست یا نیست و مردم چرا در شرک واقع میشه؟ هو به هو آنقدر تطبیق میشه. بگوید چی است؟ طابق النعل بالنعل. مثل که یک بگوید چی موزه با موزه دیگه چیست؟ برابر است. این همی قسم است. الله متعال توفیق نصیب بکنه. خو خیر در سارا چی میکنیم؟ صلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و آله و صحبه اجمعین. یک دوم مسئله بر ما واضح شد. پیغمبر صلی الله علیه و سلم بر ما علامات او کسایی که زایغ است از واره بر ما بیان کرد. همیشه از آیات متشابه دلیل میگیره. از آیات صراحتا حکم آمده در آیات او را میگذاره میره و دنبال متشابه. بیا این صراحتا نپشتش بگرده. صراحتا ای گپا را الله شما را علم بده. شما خب بعضیتان شرعیات میخوانی، اصول میخوانی، نورالانوار میخوانی، باز اونجا گپا را میخوانی. صراحتا سخن رسول الله صلی الله علیه و سلم است لا نکاح الا بولی ایما امرأة نکحت نفسها بغیر اذن ولیها فنکاحها باطل باطل باطل. این صریح است، این محکم است، هیچ کدام مفهوم دیگه نداره. لیکن حتی تنکح زوجا غیره احتمال از این داره تا که نکاح بکنه. معنی از این نیست که حتما زن خود به نکاح بده. اقاربش را به نکاح داده نکاح بکنه بعد از طلاق اگر صورت گرفت یا وفات صورت گرفت پس تشوار اول جایز شود. نه تو صراحتا حدیث رد کو به این خاطر که تناقض به زور در بین کتاب الله و حدیث تناقض پیدا کو. گپاره من حنفی بودم ما کم حنفی بودم. ایره به شد اومدی در ساره خواندیم. خیلی به شد اومد خواندیم در ساره. بعد از اینکه الله بصیرت نصیب بکنه ام یک رساله شیخه که بخوانی انشالله باز بعد از اینکه پا براتون معلوم میشه. حالی میبینیم مثال ذالک. حالی خب براتون وضاحت میده. اذا قال لك بعض المشرکین، این مشرکین میگه خب مسلمان ها اینطور گپا را میزنه. چطور میگه؟ برات میگه آیت قرآن دلیل پیش میکنه
اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الا خبردار ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. اولیاء الله نه ترس است بالایشان و نه غمگین هستند. اولیاء الله چرا ترس سرشان نیست؟ می ترس او کسی که کمی کوتاهی کرده باشه، قصور داشته باشه در فرامین الله، کدام مکلفیتی که الله برش در ذمه‌اش انداخته در او کوتاهی کرده باشه، همون مردم می ترسه. از خود آیت معنای ولی براتان معلوم شد که ولی کسی را میگه که در هیچ امر الله کوتاهی و قصور نداشته باشه، مکلفیت خود به وجه احسن در سر رسانده باشه. غمگین کی می باشه که یک چیز خیلی قیمتی و خیلی مهمه از دست داده باشه. اولیاء نه تنها که فرایض و واجبات خود تکمیل کرده بلکه زواید هم به دست آورده، نوافل خوانده و بگه مستحبات انجام داده، تنها روزه فرضی و نماز فرضی و زکات فرضی و حج فرضی و جهاد فرضی را انجام نداده، نوافل از یاد کرده، نماز نفلی، روزه نفلی، جهاد نفلی، بگه صدقه نفلی، عمر خود را تیر کرده. خود به خود معنا و مقصد ولیان بر ما معلوم شد. بیازو خونجا میگه الذین آمنوا و کانوا یتقون، کل عمر در تقوا تیر کرده باشه مستمر. و کانوا یتقون، کانوا سر فعل مضارع که داخل شود ایرا استمراری میگردانه، مسلسل عمر در تقوا. تقوا چی را میگه؟ بگه امتصال مامورات و اجتناب از منهیات مکمل باشه. اینی را ولی میگه. دستی آیت سرت استعمال میکنه. تو که میگی که فلانی مردم فلانی را میگه که سر دیوال لنگ خود چپا کرده مکه نماز خوان، تو که گفتی که گپ غلط است سیکو الا این اولیاء همین تو آیت برات میگه. از این آیت تو منکر هستی چی؟ مصنف برات میگه این آیت میخوانه یک او استدل بالشفاعت، یا دلیل میگیره به شفاعت. چطور دلیل میگیره؟ انها حق، که شفاعت حق است. خب اذا قال لك قال او استدل بالشفاعة انها حق او ان الانبیاء لهم جاه عند الله، یا برد میگه شفاعت حق است، یا انبیاء علیهم السلام جاه مرتبه را میگه مرتبه داره به نزد الله. او ذکر کلاما للنبی صلی الله علیه وسلم، یا یک سخن پیغمبر علیه السلام ذکر میکنه یستدل به علی شیء من ذلك، چیست؟ شیء من باطله، استدلال میگیره از حدیث پیغمبر علیه السلام به یک چیزی از باطل خود، حدیث برات پیش میکنه. تو باید چی بکنی؟ و انت لا تفهم معنى الكلام الذي ذكره، تو معنای همون سخنی را که میگه نمیدانی که اصل مطلب از چی است. خیر از کدام اسلحه استعمال بکنی؟ آلی تو را ایران کرده، آیت برات تیر کرده، حدیث پیغمبر برات پیش کرده، بیچاره تو آلی ایران هستی که چطور کنم در مقابل آیت و حدیث و چی میگی؟ آلی دیگه چی بکن؟ فجاوبه بقولك، جواب یزویر بدی به این گفتارید. ان الله ذکر فی کتابه، الله متعال در کتاب خود ذکر کرده. چی ذکر کرده؟ ان الذين في قلوبهم زیغ، یقینا کسانی که در قلبایشان کجی هست، یترکون المحکمه، آیتی که معنا مرادش خیلی واضح است سوره میگذارن، و یتبعون المتشابه، از پی کی میشن؟ آیتی متشابه میشن. و ما ذکرته لك، آن چیزی را که من ذکر کردم برای تو، من ان الله تعالی ذکر، از اینکه الله متعال ذکر کرده، پیش درس را تیر کردیم، ان المشرکین یقرون بالربوبیت، مشرکین اقرار به چی داشتن؟ ربوبیت داشتن. مالک کی را میدانست؟ خالق کی را؟ رازق کی را؟ مدبر کی را؟ الله. خو و انه کفرهم، خو الله متعال امو مشرکین کافر گفته با وصف که توحید ربوبیت اقرار داره. چرا کافر گفته؟ بتعلقهم علی الملائکه، بسبب تعلق ازیا به ملائک، والانبیاء به انبیاء، والاولیاء به اولیاء، یا تعلق خود قطع ازیا گرفته. مع قولهم، امرای یک گفتارشان رابطی خود قطعی سے طیفه گرفته، ملائک، انبیاء، صالحین. و این قولا میکنه چی میگه؟ هؤلاء شفعاؤنا عند الله، این انبیاء، این ملائک، این انبیاء و این صالحین چی هستن؟ سفارشی های ماست به نزد الله سبحانه و تعالی. هذا امر محکم بین،
این امر بالکل معنای مرادش واضح است، آشکارا است. لا یقدر احد، هیچ کسی قدرت نداره یغیر معناه که معنای ازیر تغییر بده. تغییر داده میتونه. الله متعال این مردم اقرار ربوبیت میکرد و همین مردم چی میگفتن؟ مالک و خالق میگفتن، رازق و مدبر میگفتن، یا میگفتن که سفارشی هست؟ نه، خالق نمیگفتن، مالک نمیگفتن، نه ملائکه، نه انبیاء، نه صالحین. مدبر نمیگفتن، مالک نفع ضرر نمیگفتن، میگفتن چی است؟ شفاعه است. خو امروی میگه الله یاره چی گفته؟ کافر گفته. و این معنا هیچ احتمال دیگر نداره، هیچ احتمال دیگر نداره. خیر چطور میکنی علی؟ خدا خلاص کن. تو خود اعتراف میکنی که سفارشی های ماست. خودی الله خود سریامی گفت یاره کافر گفته، سریامی گفت که میگه این سفارشی های ماست. اقرار به ربوبیت هم داره، ربوبیت الله را قبول داره. خیر اون مشرکین چرا کافر گفته؟ اگر تو بگویی که اقرار به ربوبیت الله نداشت، الله را خالق نمیدانه، مالک نمیدانه، رازق نمیدانه، مدبر نمیدانه، او را خام میدانه، خیر چرا کافر گفته شد؟ کافر به این خاطر گفته که ها اولای شفاعنا، این هم یا سفارشی های ماست. و هم گفته بود تو میگی فرق بین تو و ازو چی است که او را کافر بگی و تو قرار باقی بمانی. آلی سیکو باز چی میگه؟ باز چی میگه؟ و ما ذکرت چی شد؟ خواه لا يقدر أحد وما ذكرته لي أيها المشرك من القرآن أو كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم، چیزی را که تو ذکر کرده برای ما ای مشرک از قرآن گفته یا از کلام پیغمبر صلی الله علیه وسلم، لا يخالف كلام الله عز وجل، ما عقیده دارم که با امرای کلام الله قطعا مخالف نمی باشه. حتما کلام الله کلام محکمش خود چی بود؟ بگو کلام محکمش خود نمی بود که اگر کسی امین مردم از سفارشی جور بکنه با وصفی که اقرار ربوبیت الله را داره بازم مشرک شمرده شده. بازم چی شده؟ نه در کلام الله خالی تغییر نمیه. خیر تو که گپ بزنی تا بگار آیت، ما آیت معنیش نمیفهمم که تو برای میگه الا این اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون، این معنا را نمیفهمم. خو این معنا را میفهمم که محکم است، واضح است. و همون مشرکین امین مردمای نیک میگفتن که یا شفاعه است. این معنا را هیچ کس نه تغییر داده میتونه، محکم است او بالکل واضح است. و این را عقیده دارم که او آیتی که تو برای ما گفتی این گپی مرا میده کده نمیتونی. چرا میده کده نمیتونی؟ به خاطری که در کلام الله مخالفت و تضاد وجود هیچ گاهی تر کلام نمیاد که امی گپ میده کنه، امی گپی که معنایش خیلی معلوم دار است. هر قدر آیات برای ما بگویی این آیات معنایش واضح است، برای ما معلوم است. حالی دیگه که تو مرا بگویم من میگم که این شده نمیتونه که تو ثابت کنی که بله این شفاعه شده میتونه برای ما. حالی ما یا را فقط واسطه مقرر میکنیم برای قبولیت دعای خود یا برای رسیدن به الله خود. این گپی ما به هیچ وجه قبول ندارم. چرا این معنا چی است؟ محکم است، محکم. با آیاتای دیگه ما فریب نمیخورم که تو برای ما پیش کنی. چرا من عقیده دارم که کلام الله متناقض نمی باشه که از این آیاتا سفارش از ما شرک باشه و تو آیات دیگه را برای ما بیاری بگویی که سفارش شرک نیسته. هیچ امکان نداره. چرا؟ به خاطری که اگر امکان داشته باشه باز چی میشه؟ تناقض در کلام کی میاد؟ الله میاد. از این خاطر اینجا برات میگه ولکن سیکو لا أعرف معناه ولكن أقطع أن كلام الله لا يتناقض. يقين دارم قطعی میگم که کلام الله متناقض نیست و ان کلام النبی صلی الله علیه و لا يخالف كلام الله عز وجل. و هذا جواب جيد سدید. این جواب خیلی خوب و خیلی درست است، سدید درست میگه. ولكن لا يفهمه، لیکن این جوابا را نمیدانه الا من وفقه الله تعالی، مگر کسی را که الله توفیق داشته باشه. ملا است امی آیات میخونه باز گیج میشه، باز میبینی رو بنده کرد. این آیت محکم است. از کدام آیاتا که تو دلیل برای من میگیری او چیست؟ متشابه است. اوجا که تو میگی که اولیاء الله خوف سرش نیست، غمگین نیست، مطلبش چی است؟ مطلبش است که اگر ما یار سفارش جور کرده باشیم
دعای ما را به پیش الله پیش میکنه. قطع الله منازعه و جنگ داره که حتما گپ از را قبول کو، این را به خود نزدیک کو، این معنا را داره یا کدام معنای دیگر را داره؟ کدام معنا را داره؟ تو خب برای طور پیش میکنی که نه اولیا اگر چیزی بخواه الله باز در مقابل اولیا چیز کده نمیتونه. آسان نبود جانب دوزخ بردن من آنجا که احمد مختار نباشد. معنی شعر فهمیدی؟ معنی شعر چطور است؟ الله تو را به آسانی در جهنم برده نمیتونه تا وقتی که کی باشه؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم باشه. تا که پیغمبر است الله تو را در جهنم برده نمیتونه. این عجیب گپ است. الله برده نمیتونه. معنی ولی کی است؟ ها؟ ولی را میگه که مشرک سری الله بزرگ معاف کنه. ها؟ ولی کی را میگه؟ ولی خود بی از اجازه الله، از آن چیزی که الله برش اذن کرده از او نمیبرای، مخالف الله خود نمیشه. باز چی میگه؟ فلا تستهن بهی، پس توی جواب سبک نشمار. فإنه كما قال تعالی فلا حقیران نشماری کسی را که امی گپ قبول نکرد، به خاطر ازی که این توفیق از جانب کی است؟ از او خاطر الله می فرماید و ما یلقاها الا الذين صبروا. تلقی میگه آموختنه، با تکلف یک چیز یاد کردنه. مراد از این اونمو کلماتی است که در وقت دعوت با کسی جاهل روبرو میشی و او تو را چی میکنه؟ بد میگه، رد میگه، زن گفته دو میزنه. خود تو در مقابلش چی؟ از نرمش و از چی؟ تلطف و مهربانی کار میگیری. این گپ هر کس الله برش توفیق نداده نمیگیره. این گپ الا الذين صبروا، مگر اون مردمایی که صابر هستند، صبر میکنن. و ما یلقاها، و گرفتن نمیتونه این کلمه صبر هم، پیشه صبر هم، الا ذو حظ عظیم، مگر کسی که الله برش حصه بزرگ در آخرت داده. هر کس الله نمیپذیره که در میدان دعوت داخل شوه و کارنامه ها کرده بتانه. هر کس نمیتونه. زمانی که در مقابل جاهل دستر زد نشده، به سینه فراخ جوابش گفته، بازم خیرخواهیش کردی، اونو وقت بفهمی که واقعا شما دعوتگرای الله هستی و الله برای توفیق براتان داده که ایرا را پیش ببرید. چرا؟ ایرا را الله به هر کس نمیده، به کسی میده که صاحب حظ چیست؟ عظیم است. حسی وافره که الله برات بده، بعد از او در راه دعوت سینه فراخ پیدا میکنی. هر قدر مردم برات دو دشنام میزنه هیچ پروایش نداری، بازم میگی که الله تو را هدایت کنه. خیر است، نمیفهمی، جاهل است. چرا؟ به خاطری که این نکته را هر کس درک کرده نمیتونه. عالم میباشه، شما باور به الله سبحانه و تعالی بکنی، عالم است، یک قدر منطق خوانده که پرسان نکن تا آلی را توحید الله را نمیفهم. چطور کنی شد؟ این نکته را نمیفهم. آلی برات میگه و اما الجواب المفصل، در جواب اجمالی ما چون فهمید یا نفهمیده سعی کنی که آلی در تفصیل چی رقم میفهمانتانه. فإن اعداء الله، یقینا دشمنای الله، لهم برایشان اعتراضات کثیرة، بسیار اعتراضات علی دین الرسول، بالای دین انبیاء علیهم السلام، دعوت انبیاء علیهم السلام، یصدون بها الناس، که منع میکنه توسط امی اعتراضات مردمان را عنه از دین رسول. خو بسیار خب بعضی اعتراضات خوشنا بساز مرا، منها بعضی از این اعتراضات قول و می گفتاری از یاس. نحن لا نشرک بالله، چرا ما را ملزم میکنی؟ ما خود شرک به الله نمیاریم. بل نشهد انه لا یخلق، شاهدی میدیم که پیدا نمیکنه، ولا یرزق، رزق نمیده، ولا ینفع، نفع رسانده نمیتونه، ولا یضر، ضرر رسانده نمیتونه. کی؟ الا الله، بغیر از کی؟ الله. این وحده لا شریک له، که یگانه است، ای شریک سر امرش نیست. و ان محمد صلی الله علیه وسلم لا یملک لنفسی، به اختیار نداره برای نفس خود چی را؟ نفعا جلب منفعتا ولا ضرر ندفع مضرتا. حتی رسول الله فضلا عبدالقادر بگه او دولتی بابا او چلگزی بابا او فلانی بابا فلانی بابا او غیرهم. و خبومان ما عقیده داریم که حتی رسول الله صلی الله علیه وسلم مالک نفع و ضرر نیست. چرا ما را مشرک میگی؟ ما خی عقیده را داریم. بله خیر، چرا دی قبرو چی میکنی؟ صدا چرا میکنی یا سخیسه؟ ولکن انا مذنب، من بسیار گناهکار هستم، ریسیا هستم، شرمنده هستم.
در الله پیش شدن نمیتونم. و صالحون لهم جاه، صالحا که است به نزد الله مرتبه داره. عند الله و اطلب من الله، از الله که من چیز طلب میکنم به هم به واسطه از یاد طلب میکنم. الله بروی حبیبی، من خود بسیار گناهگار هستم، خب حبیبی برای تو خیلی رویدار است. یک کسی بیاید برای ما بگوید مطالبه داره چیست، یکی از شما را واسطه کرده باشه که مولوی صاحب بروی ازی مرا چی بکن، تو کی هستی که چی بکنم؟ این را خوب دیدم که والله اینجا نماز هم میخونه چیسته، خب صالح آدم است، تو را خیش ندیده، تو خونجا در شرابخانه هستی، روی ازی بری تو چی بکار بکن؟ تو چرا خودی توبه نمی کنی؟ مجلس شراب ترک نمی کنی؟ مثل ازی واری تون دم مسجد بیا، ما تو را منع کردم چی؟ بری توی اسباب نیست؟ این آدم چرا روی پیدا کرده؟ به خاطر که به الله امر الله را قبول کرده. جواب ببینی، فجوابه بما تقدم، جوابش به اون جواب است که پیش تیر شد. کدام است جواب؟ و هو ان الذين قاتلهم رسول الله صلی الله علیه و سلم، کسانی را که الله جنگ کرد امروز پیغمبر علیه السلام، مقرون بما ذکرت، چی مقرون بما ذکرت، اقرار کننده است به گفته های تو. اون مردم امو مشرکین چی میگفتن؟ لا خالق ولا مالک ولا رازق ولا مدبر، میگفتن نمیگفتن؟ با کسی که میرفتن به کدام بت که سجده میکردن میگفتن کی مالک نه نفس بگه و نه ضرر است. خیر چی میگفتن؟ گفت ما گناهگار هستیم یا مجسمه های کسانی هستند که به الله خیلی نزدیک است. چرا او شکل یا صورت یا از پیغمبران بود بگه، یا از ملائک بود به زعم خودشان، یا از کی بود؟ صالحین بود. گفت یا واسطه قرار میدیم جناب. و مقرون ان اوثانهم که بتایشان لا تدبر شیئا، بگه تدبیر چیز نمیتونه، و انما اراد منها چی؟ الجاه و الشفاعت، و هم سفارش اراده کرده بود. آلی برش بخوان وقرا علیه ما ذکره الله، آلی سرش بخوان سری آدم آن چیزی را که الله ذکر کرده فی کتابی در قرآن خود، و وضحه توضیح داده چی رقم ذکر کرده، آلی که الله گفته. فإن قال اگر بگه که هؤلاء الآیات نزلت فی من یعبد الاصنام، یا آیاتا که تو مرا گفتی کلش در مورد کی است؟ بتا است. جواب باز برش بگو، فجاوبه بما تقدمه، آن چیزی که پیش تیر شده که اونجا تناوا نبودن که بتا بودن، اونجا صالحین صورت و شکلش بود. خودش میگه فإنه اذا اقر ان الكفار يشهدون بالربوبیت، اگر روی اقرار کرد که برای مشرکین خو اقرار بر ربوبیت داشتن، کلها بالای تمامی ربوبیت لله برای الله، و انهم ما ارادو یا اراده نکرده بودن ممن قصدوا کسی را که قصد کرده بودن الا الشفاعت، بجز از شفاعت دیگه کار اراده نکرده بود فقط سفارش. ولكن اذا اراد ان يفرق بين فعل و فعله بما ذكر، لیکن وقت اراده میکنه امی کسا که جدایی بیاره در بین فعل خود و در بین فعل مشرکین، که واخو فقط به بتا چی میکرد؟ واره سفارش میکرد، ما خو اولیا را سفارش میکنیم. فذکر له، ایره دیشیات کو ان الکفار منهم، از کفار بعضشان من کسی بود یدعو الاصنام که آواز میداد به اصنام بتا یا پرستش میکرد بتا را، و منهم ما یدعو الاولیاء الذین، بعض از کسانی بودن که او اولیایی را طلب میکردن، قال الله فیهم که الله در حقشانی تو فرموده اولئک الذین، این مردمایی که یا به خود معبود گرفته سفارشی گرفته، الله حالات از را بیان میکنه میگه یا کسانی است یدعون که خودشان از الله میخواه، یتقون طلب داره الی ربهم، به سوی پروردگار خود، الوسیله ذریعه چی ده؟ نزدیکته. او کسایی را که یا برش آواز میده یا خودشان شوار صد میکرد. تو که به شیخ عبدالقادر جیلانی صدا میکنی، از تو سوال میکنم شیخ عبدالقادر جیلانی تهجد قضا میکرد؟ گریانی تو زیاد بود یا از او؟ عاجزی تو زیاد است یا از او؟ خوفی تو از الله زیاد است یا از او؟ قرآن خبیر میگه اولئک الذین، این مردمایی که مردم به حاجتای خود میخواه آواز برش میده کسانی هستن
یدعونه که از الله خود طلب میکنه، یبتغون طلب میکنه لربهم به سوی پروردگار خود الوسیله ذریعه نزدیکت، باز یکی از دیگه پیشی میکنه ایهم اقرب که کدامش به الله نزدیک میشه. اولیاء هر کدامشان تلاش داره که ما به الله نزدیک شم توسط عاجزی، توسط پورا کردن اوامر الله. یا خودشان از الله میخواد، به الله عبادت میکنه، ذریعه نزدیکت میخواد. تو چطور؟ تو چی میکنی؟ ایرا بگذار. و یدعون کیرا عیسی ابن مریم از او طلب میکنه و امه از مادری خود امو مشرکین قدیما و عیسی و مادرش علیهم السلام و اردو را هم طلب میکرد. تو نگو که مشرکین تنها بتا را سفارشی گرفته از او خاطر ما و از ما جداستیم، ما خولیا را گرفتیم. نه اون مشرکین هم صالحین بری خود مقرب گرفته، هم پیغمبره. و قد قال تعالی، الله تعالی چی فرموده؟ بل المسیح ابن مریم نیست، مسیح علیه السلام بچه مریم الا رسول، مگر پیغمبر است، نه حاجت رواست، نه مشکل کشا، نه ده ملکیت الله شریک، هر چیز بخواد دلش بشه تقسیم کنه و توزیع کنه. خزانه الله در دست ازی باشه مثل پدر وارد بچه شر چی میکنه در خزانه پدر. نصارا خبیره میگه که ابن الله چی مانا؟ شکل و شباهتش به مثل الله است، بعضی صفات الله دی موجود است. وی اینقدر علم داره، متصرف است، مرده را زنده میکنه، وی مریض شفا میده. همینطور میگه نمیگه؟ بعضیش شباهت های الله به این وجود داره و از خزانه های الله مثل بچه که از خزانه پدر مصرف میکنه مصرف میتونه. چه خاطر میگه؟ قد خلت من قبله الرسل، از عیسی علیه السلام که پیش هم پیغمبران علیه السلام تیر شده. و ام صدیقه، مادر ازی راستکار، زنی که بالکل در عقیده، معامله، عبادت راست است. کانا اردویشان محتاج بودن، تنها در خوردن ضرورت داشتن. یا کانا یاکلان الطعام، بدون ازی یک روز تیر کردن نمیتونستن. انظر کیف نبین لهم الآیات، بی مخاطب چه قسم واضح بیان میکنیم برای ازیا دلایل توحید و یک تا پرستی خدا. ثم منظر، باز ببین این مردم کدام طرف روان است، اما یوفقون کدام طرف چپا میشه، از این که دلایل دیگه کجاست؟ یک کسی که خوردن میکنه حتما تشناب میره. او الله شده میتونه؟ او معبود شده میتونه؟ یک کسی که در تشناب میره در کنارات، او الله شده میتونه؟ عجیب است، چقدر حماقت و بیعقلی است. بعد از چی میگه؟ قل اتعبدون من دون الله، شما عبادت میکنی غیر از الله، ما از طور معبودایی را که شما ساخته. لا یملک لکم ضرا، که در اختیار نداره برای شما دفع ضرر، ولا نفعا نه جلب منفعت. والله هو السمیع العلیم. معبود باید شکایت تو را بشنوه، فریاد تو را بشنوه، از حالت تو خبر باشه. این دو صفت به هر معبود امر ضروری است. کسانی را شما که آواز میدی خبر داره، آوازی تو نمیشنوه، از حال تو خبر داره که در کدام مشکل قرار داری؟ رسول الله علیه از ما خبر داره در کجا درس میگیم، در کدام مشکل قرار داریم؟ در کابل قرار داریم، مردم سر مسجد های معامله میکنه، قطع کلشینکوف شیشار میدان میکنه، مسجد از پیش ما میگیره، علمای ما را در صفا شهید کرده میرن. پیغمبر خبر نداره از این حالت. هر قدر آواز بدم خبر نداره. چطور؟ از حال ما خبر نداره که در کدام حالت هستم، در کجا هستم که در دادم برسه. چه قسم شده میتونه معبود شود؟ معبود خود لااقل دو صفت خود بسیار عمده است که باید داشته باشه. قرآن برای ما میگه عیسی علیه السلام و امش خبر داره، آوازتان شنیده میتونه. منظور مصنف رحمه الله است که این مردم میگه که ما و بتا فرق داریم، ما اولیاء را پرستش میکنیم، سفارش میکنیم و خو بتا را. تو برش بگو که چی فرق است؟ در اون زمان هم اینمی اولیاء مورد سفارش قرار داده شده، تو هم مثل عیسی علیه السلام مورد سفارش بود. نه ندیدیش. واذکر له قوله تعالی، این قول الله متعالی برش ذکر که و یوم یحشرهم جمیعا، روزی که جمع بکنن کل یزیار تمامیشان، ثم یقول للملائکه، بعد از میگه برای ملائکه اهؤلاء یاکم، آیا اینمی مردم ها بود که شما را کانی عبودون عبادت میکرد؟ انبیاء علیهم السلام استاد میکنه اولیاء را، بگه ملائکه کلش الله متعالی استاد میکنه که همین مردم شما را عبادت میکردن، شما دعوت داده بودی، گفته بودی. الله اکبر. قال سبحانك، کافی پاکی برای توست یا الله، ما را مقام و منزلت بدی، باز بعد از ما در ضد تو بخیزیم.
عجیب پاچا که والی را مقرر کنه که در ضدش بخیزه باز. عجیب پاچا که والی را مقرر کنه و در ضدی خود مقرر کنه. پاچا که والی را مقرر میکنه از خود مقرر میکنه از بیگانه را. دشمنه یا دوسته؟ الله یه را پیغمبر جور کرده به این خاطر که باز در ضد الله بخیزه شرکه. قد الله شریک جور کنه. ملائکه مقرر کنه که می کاره بکنه اولیا را این مقام و منزلت داره که در ضد الله بخیزه. از او خاطر میگه سبحانک انت ولینا من دونهم، تو متصرفی ماستی غیر از یا و تو دوستی ماستی غیر از یا. یار چی کنیم؟ این بدبختا ما هیچ خبر نداریم که چی کرده. بل کانو ما را پرستش نکده یا برای ما عبادت نکده. بل کانو یعبدون الجنه، بلکه عبادت میکردن جنیات. اکثرهم بهم مؤمنون، اکثریتشان سرش مؤمن بودن. در قبر ولی صاحب رفته یا ولی صاحب کرامتی تا ظاهر کو، کلب پیتل از قبر دست برآمد. کیست ای؟ بگوی جن است. یا ولی صاحب بسیار گریان کده. ناگهان آواز شده همون روایی آواز جنی آواز میکنه برو پورا کدم حاجتی تا. این مرد که خوش است که پورا حاجت پورا شده میدوه طرفی خانه. آواز کی کرده؟ بگه جنی کرده. خبرداری نه عبادت جنی را کرده. جنی آمده بچه یک ازی را منجا پچک کرده سر قطع شیشته. این بچه یک چشمایش چیسته استاد شده. حالا پیش مولای جادوگر کی ببره امی جنیات قطع مولای جادوگر گفت در فلان قبر روی کشن. بازو کی بری بگه در فلان قبر ببر. در فلان قبر کی رفتی و جنی آدم بچه یک اعلام میکنه جور در میشه. تو میگی که هر چی کمال بود در کجا بود؟ در این قبر. حالان که قبر بیچاره خبرم نداره که کی را آورده چی شده و چی گپا شده. ببینید اینقدر جال بزرگ برای نشر اشاعت شرک اوار شده. شیطانای انسی و جنی دی تلاش است. این رای خیلی خطرناک است. تا که دقیق علم نداشته باشی اتور گیری بیایی که هیچ پرسان نکن. تو خودم واحد فکر میکنی خبر نداری که مشرک بزرگ هستی. خبر داری نه. کتابای شیخ محمد رحمه الله را که بخوانی باز بعد از او قدری عالم براتان معلوم میشه که آدم چقدر خدمت کرده برای مردم برای فهم توحید. بیا و قوله تعالی و اذ قال الله یا عیسی و اذ قال در آن وقتی که بگوید. اینجا قال ماضی به معنای مضارع است و چون که امر یقینی است تعبیر به ماضی شده. مثل که ما و شما میریم سبا میایی بس مرا آمده شمار کن. نمیگی که سبا میایی میگه مرا بگو که آمده خلاص. به خاطری که یقینی زیاد است. در آن وقتی که بگوید الله یا عیسی ابن مریم عیسی علیه السلام بچه مریم انت قلت للناس تو گفته بودی برای مردم اتخذونی که مرا جور کنی و امی مادری مرا الهین معبودا پرستش ما را بکنی. شما گفته بودی من دون الله بغیر از الله سبحانه و تعالی. قال امیگو عیسی علیه السلام سبحانك پاکی برای تو سزر نو شرک الله ما یکونو لی نیست مناسب برای ما لایق برای ما نیست حق ما نداریم ان اقول ما لیس لی بحق که ما بگویم اون چیزی که ما حق ندارم از گفتنشه. در مقابل تو شرک کردن. اینقدر جرمی بزرگ مرا پیغمبر کنی باز ما در مقابلت. خوب این کنت قلته اگر گفته باشم امی گپا که تو برای میگی فقط علمته یقینا تو میدانی یا الله ای چیز از تو پوشیده نیست. تعلم ما فی نفسی کل اموری که در نفس ما وجود داره اراده مرا تصمیم مرا فکر مرا اندیشه مرا کل میدانی. ولا علم ما فی نفسک چیزی که در نفسی تو که لایق شانت است من نمیدانم. انک انت علام الغیوب یقینا تو نه کسی دیگری هیچ کسی دیگری علام الغیوب علم به غیب فقط تو داری دیگه کس نداره. پیغمبر اعتراف میکنه که علم به غیب نداره. غیب کی را میگه؟ که وسیله نباشه یک جای تو معلوم کنی یک چیز تو معلوم کنی. وسیله نباشه وسیله ظاهری موجود نباشه تو معلوم بکنی. خب پیغمبران اعلان بیزاری کرده رئیس فقل له بعد از او به این جناب بگو اعرفت ان الله کفر آیا تو شناختی که الله کافر نسبت کفر کرد من قصد الاسنام کسی که بتا را قصد کرده بود یکی و کفر ایزن و نسبت کفر کرد عمیق همچنان من قصد الصالحین کسی که صالحین قصد کرده بود و او را بری خود واسطه و سفارش قرار داده بود و قاتلهم رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر قتی کلشان جنگ کرده. کدام طرف میدونی؟
خطا داده میتونی یا نه؟ همین قدر این لگک بود که وا بوتا سنگاست چوباست بگه درختاست ما خود صالحین و اولیاست. نه از صالحین و اولیات کده بالاتر عیسی علیه السلام است. کسی که مردم عیسی علیه السلام پرستش کنه یک نوع عذر خود داره در ظاهر یک نوع عذر داره. چرا یک نوع عذر داره؟ مرده را زنده میکنه و چشم سر میبینه. مریضی که یک قابل شفا نیست تو شفا میابه. همین قدر اشتباه خود سرشان میه. ظاهر به خاطر میگم که در حقیقت خو اینجا به اذن کی زنده میشه. بگه عیسی علیه السلام دعا نکرده بود که من را زنده میکنم. چی قطعش میگفت؟ و ابرک الاکمه و الابرص باذن الله واحی الموتى باذن الله. عیسی علیه السلام خودش اینطور نگفته که من میکنم، میگفت به حکم الله. وقتی که خودی پیغمبر میگه به حکم الله اشتباه دیگه دفع شد. خو لیکن وا خو علنا به چشم سر میبینه. ما و تو خود تالی را ولی را نمیشناسیم. پلاستیکا را جمع کرده. اون معذور است، اون مجنون است، بیچاره مرفوع القلم است، تو را ولی جور کرده. پلاستیکا را جمع کرده. بگه 1000 قسم ټوټه را د گرد خود پیچانده. اشپش است که قطارا روان است. عجیب است. این را چی میگه؟ گپ نزن ولی الله است. ولی الله کسی است که عبادت الله را میکنه، عاجزی به الله میکنه، تضرع به الله میکنه، بندگی الله را میکنه. الله در راه خود قبول کرده شه. عمرش، قلمش، فکرش، حرکتش، نشستش، برخاستش به خاطر خدمت دین الله. او ولی است. او را مردم ولی میگه. در این وطن مردم ولی را نمیشناسن. کسایی که مرفوع القلم است او را ولی میگن. باز چی میکنه؟ در قبرش رفته رو ایسته. این خود در صورتی که او مردکه بالکل 100% میگه که من ایره نه مالک میدانم، نه رازق میدانم، نه مالک نفع میدانم، نه ضرر میدانم. لیکن شما را به الله قسم مردم چطور است میالی؟ برو از زن پرسان که مالک نفع ضرر میدانه و نمیدانه. اولاد دهنده و شفا دهنده کی را میدانه؟ مردم نمیگه. برای جور شدن فلانی بگه درد فلانی زیارت است. حالی چطور خود خلاص کرده میتونی؟ تو بگو حالی شرک شاخ داره؟ مشرک کی را میگه؟ حالی مردم عذر داره؟ میشه برشان عذر که بگوید ما را کس نگفته بود؟ نه، تو را در بیان نمیمانه که بفهمه که همی تو قرآن ترجمه میکنی باسته میکنی که فیر میشه. من در روز جمعه گفتم در مو قریه بطخاک شاید عروسی شده باشه که شراب دش نوشیده باشه و همی مردم خبر است که اینجا شراب نوشیده شده. رقص توی است، رقاصه شو تا صبح رقص کرده. دمو قریه شاید که ماربازار دل داشته باشه، لیکن کلشینکوف سرش گرفته شده. لا اقل در موردش مشوره شده. نه، سری چی کلشینکوف گرفته شده؟ سری مناره مسجد، سری شاگردایی که قرآن حدیث میخوان. اسلام چی داره؟ اسلام چی را میگن؟ دعوا میکنیم ما مسلمان هستیم، دوام داریم ما مسلمان هستیم. این چی میکنی؟ 1000 نفر دیگه در پشت سر این طور جنایتکارای استاد است. بگه حتی تقبیه هم نمیکنه که عمل از یا قبیح است، بلکه دفاعشان کرده رایسته. اسلام تنها به یک لا اله الا الله نمیشه. امین شیخ محمد رحمه الله واقعا شناخته بود که لا اله الا الله انسان نجات نمیده. لا اله الا الله بری خود لوازم داره و لو برا داره، تصدیق و یقین داره که در او شک و تردد نباشه. چی میشه حالی امروز در کدام حالت است؟ کی کشته میشه؟ کی توهین و تحقیر میشه؟ امروز ببینید شرک چی را میگه؟ باز برای چی میگه؟ فإن قال الكفار يريدون من فإن قال اگر این معترضی ای گپا بزنه که الکفار یریدون منهم، کفار خو عذاب خود از یا میخواه، یا را مقصد خود قرار داده، معبودی خود قرار داده، یا را مستقل در قدرت میدانه. و ما چی میکنم؟ معترض میگه و انا اشهد ان الله هو النافع الضار المدبر. ما شاهدی میدم که الله نفرستنده است، ضرر دفع کننده است، تدبیر کننده است. لا اريد الا منه. نفع و ضرر ما اراده نمیکنم غیر از الله. این کسا صالحین خو ما اینطوری معبود جور نکرده. این مشرکین خو این رقم معبود جور کرده بود چه؟ جو والصالحون لیس لهم من الامر شیء. صالحا هیچ چیز در اختیار نداره. ولكن اقصدهم ارجو من الله شفاعتهم. ما قصد از را به این خاطر کردیم
که اراده شفاعت از یاره به نزد الله دارم. فالجواب، جواب یزیر چطور میدی؟ ان هذا قول الكفار سواء بسواء. همین سخنی تو گفتی سخنی کی بود؟ از کفار بود، برابر هیچ تفاوتی نداره. وقرأ علیه قوله تعالی، این قول الله را سرش بخوان که مردم بفهمه. والذین اتخذوا، کسانی که جور کردن گرفتن من دونی بغیر از الله متعال اولیاء دوستا متصرفین ما نعبدهم، وقتی که برشان میگی چرا اینجا عبادت میکنی ایرا و میگه که ما عبادت نمیکنیم عبادت از یارا مالک نافع بگه دار مدبر نمیدانیم الا مگر به این خاطر عبادت از یارا میکنیم لیقربونا که ما را پیش کنه الی الله بسوی الله زلفا به نزدیکت درجه، ما را به خاطر درجه حاصل کردن بر و نزدیک بسازه. امو گپی سابق است ما بسیار ریسی و گناهگار است. و قوله تعالی را سرش بخوان و یقولون، خودشان میگن مشرکین هؤلاء شفعاؤنا، این همین مردم سفارشی ماست عند الله به نزد الله متعال. این قول کیست؟ بگه قول کفار است. و همین قول تو است امروز که میگی خب چطور میکنی؟ ورخ الله کافر گفت، تو چطور؟ کدام رشته نسبی داری که الله لحاظت بکنه؟ الله خود رشته نسبی با کسی نداره. او مردم به این گپ کافر است، مشرک است. پیغمبر امر کرده قتل جنگ بکو، خون و مالشان روا شده، تو به این قول چطور آرام هستی؟ نه خونی دلال میشه، نه مالی دلال میشه، نه قتل جنگ شوه، نه تو برای تو مشرک گفته شوه. عجیب است، از کجا میکنی؟ جواب و علم ان هذه شبهات الثلاث، بدان که این شبه های سیگانه، اول کی بود؟ که ما شرک بالله نمیکنیم. دومش چی بود؟ بگه که آیات خود موردی بوتا نازل شده. سومش چی بود؟ که کفار خواهد یا قصد داره که یا مالک نفع و ضرر است. امی شبه ثلاثه هی اکبر ما عندهم، کلانترین شبهات به نزد امی معترضین است. فاذا عرفت ان الله وضحها، وقتی که شناختی که الله ای را توضیح داده فی کتابی، در کتاب خود، و فهمتها، و تو فهم کردی چی را شبهات فهما جیدا، فما بعدها ایسر منها، پس از دیگه شبهات و اعتراضات که داره و خیلی آسان است، خیلی آسان است. باز میتونی که تو جوابا برش بدی که پرسان نکن. فاین قال انا لا اعبد الا الله، اگر این معترض بگویا که ما عبادت نمی کنم غیر از الله از دیگه کسا، و هذا الالتجاء الیهم و دعائهم لیس بعباده، و این پناه جستن یا پناه بردن به سوی صالحین و اولیاء و دعائهم طلب کردن از یا در وقت حاجات لیس بعبادت، این عبادت نیست، او حرام خود شرک در عبادت است. فقل له، آلی تو در جوابش بگو انت تقرأ، تو خو میخوانی که ان الله افترض علیک اخلاص العبادت لله، تو ایره میخوانی که الله سری تو فرض کرده که عبادت خالص بسازی برای الله. فاذا قال نعم، وقتی که نعم بگوه، ایره بخاطر اینه که اذا قال یا آیتای قرآن کریم است، مجبور است، یک آیت هم نیست، دو آیت هم نیست، یا که نعبدو یا که نستعین، یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، کلش اخلاص عبادت است، طلب اخلاص عبادت است. مخلصین له الدین. خو آلی از او خاطر اینجا حتما نعم میگه، الله جواب داده نمیتونه. فقل له، آلی برش بگو که بین لی هذا الذی فرضه علیک، برای ما واضح بساز همون چیزی را که الله سری تو فرض کرده و کدام است، و هو اخلاص العبادت لله، که او خالص کردن عبادت برای الله است، و هو حقه علیک، امی خالص کردن عبادت حق الله سبحانه و تعالی بالای تو است. حق الله بالای بندش است که در عبادت هیچ کسی دیگری را امرای الله شریک نسازه. فإن كان لا يعرف العبادة، اگر این معترض عبادت نمیشناخت، ولا انواعها، نه اقسام یزیره، فبینها له، تو برش بیان کو، بقولک، بی قول خود که قال تعالی ادعو ربکم، عبادت چی را میگه؟ خواستن الله را، عاجزی کردن به سوی پروردگار خود، تضرعا به عاجزی و خفیه، در حالت پنهان،
انه لا يحب المعتدین، الله دوست نداره کسایی که از حدودی که الله در عبادت مقرر کرده تجاوز کنه. اگر الله خفیه مقرر کرده خفیه، اگر جهر مقرر کرده جهر، در مقدارش هم تجاوز نشوه، در کیفیتش هم تجاوز نشوه، در جایش هم تجاوز نشوه و در وقتش هم تجاوز نشوه. هر عبادت که الله متعال مشروع کرده فرض کرده، مقدارش، کیفیتش، جایش، زمانش، این الله متعال فرض کرده به مو سیستم باید ادا شوه. پس عبادت بزرگترین رکن عبادت عاجزی کردن به سوی الله سبحانه و تعالی است. یعنی هر چیزی که به طریق عاجزی انجام بدی عبادت شمرده میشه. از خاطر عبادت ها را 4 قسم جور میکنه: عبادت قولی، عبادت قلبی، عبادت مالی، عبادت بدنی. کدام چیزایی که در قلب عبادت میشه برای الله عبارت از چی است؟ توکل، اعتماد تو غیر از الله سبحانه و تعالی برای کسی دیگه نباشه. خوف، ترسید غیر از الله از کسی دیگه نباشه. رجا، امید داشتن به الله که غیر از الله از دیگه کس تو امید نداشته باشی. امی قسم مثلا انابت یا ترک ضد، این فقط امر قلبی هست، خاص به خاطر رضای الله سبحانه و تعالی باشه. محبت عبادت است، خاص برای الله سبحانه و تعالی باشه. عبادات زبانی، در زبان که ما شما اذکار میگیم، تلاوت قرآن میکنیم، این عبادات چی است؟ زبانی هست. عبادات بدنی، نماز، روزه، حج یا عبادات بدنی است، خاص برای الله سبحانه و تعالی انجام داده شود. و همچنان عبادات مالی هست، مثل زکات، صدقات. ما شما میدیم این کلش عبادات است، کلی از یا به نام عبادت است. پیش خوانده بودیم که عبادت اسم جامع است، شامل هر عمل و قولی که پسندیده برای کی باشه؟ الله سبحانه و تعالی باشه، عبادت شمرده میشه. این کل عبادت ها خاص برای الله سبحانه و تعالی شود. در این امر الله هیچ کسی هم شریک نشود. ذبح عبادت است، سوال یا دعا عبادت است، نظر عبادت است، روزه عبادت است، نماز عبادت است، یا همهش عبادت است، خالص برای الله سبحانه و تعالی شود. آلی برات میگه فاذا علمته بهذا، وقتی که توی تعلیم دادی به این آیت، فقل له، بعد از برش بگو هل علمت هذا عبادت لله، آیا تو فهمیدی که عبادت خاص برای الله سبحانه و تعالی است؟ مجبور است بیچاره. فلا بد یقول، این یقوم نیست، اون جمعی ملام جور کنه، خلاصی نیست که بگوید که نعم بله شناختم که عبادت خاص برای الله است. بعد از برش بگو که وقت دعا و مخل عبادته، دعا مغز عبادت است. اما این حدیث ضعیف است، الدعاء هو العباده، این حدیث صحیح است. پس وقتی که دعا عین عبادت شد و مغز عبادت هم شده میتونه. فقل له، برش بگو اذا اقررت انها عباده، وقتی تو اقرار کردی که دعا عبادت است، و دعوت الله لیلا و نهارا، شب و روز الله را میخوی، از الله طلب میکنی. خود چه رقم طلب میکنی؟ خوفا، از الله ترس داری. اگر گناه کردی از الله طلب میکنی که تو را بخشش کنه، گناهی تو معاف کنه، به خاطر ترس الله. و طمعا، یا یک مقصد و آرزو داری که شب و روز الله را میخوی، برش آواز میدی به این خاطر که مقصدت پوره شود. ثم دعوت فی تلک الحاجت، بعد از دینمی طور حاجت تو طلب کنی. دینمی حاجت از کی طلب بکنی؟ نبیان، پیغمبر و غیره یا غیر پیغمبر. هل اشرکت فی عبادت الله غیره، آیا در عبادت الله دیگه کسی شامل کرده یا نه؟ فلا بد یقول نعم، خلاصی نیست که بیچاره بگه که بله. مجبور است. تو طلب میکنی، طمع داری که این مقصدم پوره شد، اولادت نشده، یک زیارت نگذاشتی، چرا رفته ای اونجا؟ سوال بکن از پیشش، چرا رفته ای؟ اگر عقیده داری که اولاد الله داده میتونه، خود خانه تا که مصرف میکنی، سفر میکنی، از کار بیکار میشی، مصرف اضافه میکنی، در سفر چقدر مشکلات به انسان است. تو زن روان شده در مزار، کوتل سالنگ هم زده رایستی، چرا در خانه شب نمیخیزی؟ کلگی خواب است، در کنج خانه کو خدا در تاریکی استاد شو، گریان شروع کو، عقیده تا صاف کو، غیر از تو دیگه کس اولاد داده نمیتونه. یا الله، یا جتی مرا پورا کو، یا این مشکل مرا حل کو، یا این توبه مرا قبول بکو، یا از خوف دعا بکو، یا از طمع. چرا نمیکنی کارا؟
اگر عقیده داری که الله میده، الله خو هر جای میده. در کدام جای گفته که اگر تو آمدی در مزار در قبر موهومی سخی صاحب اوجا دعا کردی من دعای تا قبول میکنم، اگر نه که دیگه جای کردی باز نمیکنم. است کدام نس خب چطور اونجا بیری؟ نه در قلبت شک و شبه هست، اونجا میری شور میدی که آمده مگه مرادی مرا ندادی، باز در زیارتت نمیایم، باز به نامت نظر نمی کنم، باز ذبح به نامت نمی کنم، باز با ملنگت چیزی نمیدم. دیگه پاره کرده کدام طرف میدوی؟ شرک چی را میگه؟ این حق الله بود، تو حقی کی جور کردی؟ مخلوق جور کردی. فقل له آلی که وقتی گفت که بله عبادت بود و ماش دیگه کس شریک کردم، فاذا علمت بقول الله تعالی، این آیت هم میفهمی من معنیشه، فصل لربک، نماز خاص برای کی بخوان، وانحر قربانی را بر تنها برای کی بکن، خو عبادت است. و اطاعت الله، اطاعت ای آیت فابیدی و اطاعت الله را کردی و نحرت له، ذبح برای کی کردی؟ الله سبحانه و تعالی کردی. هل هذا عبادت؟ اگر ابی قسم باشه عبادت است یا نه؟ که به نام الله تو قربانی میکنی ذبح میکنی عبادت است؟ بله عبادت است. فلا بد یقول نعم، این مرد که مجبور است که بگه بله. فقل له فان نحرت لمخلوق، اگر تو ذبح برای مخلوق کردی، نبی که مخلوق نبی باشه، او جنی یا جنی باشه، او غیرهما یا غیر از نبی و جنی باشه، به کسی دیگه باشه، به نام حسین باشه، به نام کی باشه، شیخ عبدالقادر جیلانی باشه، اولی چی میشی؟ هل اشرکت فی هذه العبادت؟ آیا تو شریک کردی در عبادت غیر الله را؟ مجبور است بیچاره دیگر راه نداره. فلا بد یقول یقر، کی اقرار بکنه و یقول بگه که نعم بله. خیر خلاص شرک چی ده؟ آلی که مشرک شدی دیگه آلی چطور میکنی؟ شرک کدام گناه است؟ ایران میفهم یا نه؟ تو پیش برو که در کدام سرحد میرسی. خدا کشیده میتونه یا نمیتونه؟ و قل له ایضا المشركون الذين نزل فيهم القرآن، باز برش بگو که آیا مشرکایی که قرآن به سرشان نازل شد، هل کانوا یعبدون الملائکه، آیا عبادت ملائکه و الصالحین واللات و غیر ذالک کدامش میکردن؟ عبادت میکردن؟ نه. فلا بد یقول بگو که نعم، چرا که عبادتا خوب بوده. فقل له و هل کانت عبادتهم ایاهم، عبادت ازوا برای بتا و صالحین چی رقم بود؟ الا فی الدعاء، مگر بخواستن ازوا، حاجت خود ازوا میخواست، و الذبح امونجا ذبح میکرد ایوانه، و الالتجاء پناه میبرد، و نحو ذالک بمی قسم پناه میبرد، تعظیم طواف ازوالا میکرد، قبرایش جاری میکرد، رختار سرش آوار میکرد، بیرقار سرش بالا میکرد، گلبتار سرش جور میکرد. همین که پاره میکرد یا نمیکرد؟ عبادت چی نمیگه؟ مادری تو را رخصت میکنه در پانتون میایی، چی برات گفت؟ راست بگو، برو بچم در پناه الله و سخی صاحب دادم تا. بعضش میگه که در دامن سخی صاحب انداختم تا، الله ملا دادش نیست. خیر عبادت مشرکین خواهم می رقم بود، او تو با همین قسم کارو را میکنی چرا؟ و الا اگر و نحو ذالک، اگر بگویه که بله عبادت است، و الا فهم مقرون انهم عبیده، یا خودشان هم اقرار داره که همی کسایی را که ما از پیش دعا طلب کردیم کلش بندگان الله است و تحت قهری زیر تسلط الله است، و ان الله هو الذی یدبر الامر، الله ذاتی است که تدبیر امور میکنه. ولکن دعوهم، لیکن چرا وارا آواز داد و حاجت خود طلب کرد، والتجاؤوا الیهم، التجا کردن به سویشان، للجاه و الشفاعت، بخاطر که و صاحب مرتبه بنزد الله است و صاحب شفاعت بنزد الله است، و هذا ظاهر جدا، بالکل واضح گپ است، ایرا کلگیشان اقرار میکنم. پس آلی به از پیش سوال بکن. فین قال، این خود اعتراضایش بود که کلش دفع کردی شبهاتش، آلی دیگه اعتراض سرت میکنه. خیر تو شفاعت قبول نداری؟ اتنکر شفاعت رسول الله صلی الله علیه وسلم و تبرئ منها، تو خود منکر شفاعت پیغمبر هستی، اعلان بیزاری تو میکنی. فقل برش بگو لا انکرها، بدبخت. اینطوری عام مردم شما برانگیخته نسازی، مردم از سر ما نخیزانی که فلانی دعا را قبول نداره، خیرات قبول نداره، زیارت قبول نداره، کرامت
گل نداره، مطلق گفته رایستی. مردم عوام فکر میکنه که یا بیخی منکر است، یا بیخی منکر است. مردم عوام که همی قدرت بگوی سعی که همی طور مرگی گرفت شد که کی است؟ کی است؟ باز اینجا خو ابلیس لعین هم در جانشان میدره، در دیگه گناه ها نمیدره، خود در پیش رویشان گناه میشه، شراب خورده میشه، خودش شور هم نمیده. قطع دختر حتی قریبیش از قطعش گپ میزنه، سخن مذاق میکنه، منکر ایره نفی نمیتونه. اما اینجا که چیسته سنت از بین میره یا توحید از بین میره، شرک جا بجا میشه، ابلیس لعین دیگه هم در جانی مردکه داخل میشه. اما مردم ها سوال میکنه، میگه امیر شفیدا چرا اینقدر بیگانی میگیره شا وقتی که رفع الیدین نبی بینه؟ پیغمبر علیه السلام عربی میاد پیشاب میکنه، صحابه را امر میکنه که بمانشه، پیشاب میکنه، پیشاب در مسجد. آیا رفع الیدین از پیشاب که دخیلی بد است؟ که پیش از پیش نه سوال نه جواب حواله کنه بین نماز، چپک کشه در صف. چرا این کار میکنه؟ ابلیس لعین در جانی از یا داخل میشه و یک دم همیتور جذبه میگیره شه. کلی جوانا، همین جوانا دیگه وقت نه غیرت میکنه سری کدام کاری ناروا، نه کمر بستگی تر میکنه، نه قطیتو استاد میشه. لیکن اگر رفع الیدین و امیر بالجاره کسی در مسجد کرده بود، سیکو که با یک قمنده استاد از ترلت میکنه. چرا؟ ابلیس لعین در جانی از یا داخل میشه، بخاطر که اینجا کاری بزرگ میشه، سنت از بین میره، توهین میشه، تحقیر میشه سنت. ابلیس میگه اوه چی موقعی را پیدا کردم، به یک عمل کلی از یار کافر میسازم. نه خلاص، دشمنی با سنت رسول الله چی است؟ از یکی از جمله نواقض اسلام چیست؟ دشمنی با تمام سنت رسول الله یا بعضی سنت رسول که از پیغمبر ثابت باشه. اذا شما در نواقض میخوانی، نواقض اسلام بخوانی، اونجا باز براتان میآید. آلی برات دیگه شفاعت قبول نداری، تو بگو فقل لا انکرها، نه انکار از شفاعت دارم، ولا اتبرأ منها، نه اعلان بیزاری از شفاعت دارم. چرا؟ شفاعت خود حدیث آمده، در قرآن آمده، بل هو صلی الله علیه وسلم الشافع المشفع. بلکه من عقیده دارم که رسول الله شفاعت کننده هم است و شفاعت قبول کرده شده هم است، هم شفاعت میکنم قبول میشه. و ارجو شفاعته، امید شفاعتش هم ندارم. ولكن الشفاعت، لیکن این قدرگه پس که شفاعت کلها لله، تمامیش برای الله تعالی که بلند. کل اختیارات شفاعت پیش کیست؟ دلیل از خود بگی؟ نه. قال تعالی کما قال تعالی، الله متعال فرموده، قل بگوی پیغمبر علیه السلام لله خاص ده اختیار الله الشفاعت و شفاعت، سفارش جمیعا تمامی. بکی اجازه میده که سفارش کنه، بکی نمیده. ده حقی کی میده که سفارش شوه، ده حقی کی نمیده. این کاری کیست؟ الله سبحانه و تعالی. یک، ولا تکونوا الا من بعد اذن الله، شفاعت نمی باشه مگر پس از اینکه کی اذن کنه. الله سبحانه و تعالی کما قال تعالی، من ذا الذی، کیست تو ذاتی که یشفع سفارش بکنه عنده به نزد الله الا باذنه، مگر به اجازه الله. ولا یشفع فی احد، ده حق هیچ کسی شفاعت کرده نمیتونه الا بعد ان یاذن الله فیه، پس از اینکه الله اجازت ده حق ازو بده که ده حق این آدم سفارش بکنه. کما قال تعالی ولا یشفعون، شفاعت کرده نمیتونه الا لمن، مگر برای شخصی شفاعت کرده میتونه ارتضا، که الله از او راضی شوه، الله ده حقش فرمان بده که ده حق ازی شفاعت کنه. الله از کی راضی است؟ راضی الله از موحد میشه تا که عقیده توحید نداشته باشی، الله از پیش راضی نمیشه. و هو سبحانه لا یرضى، الله خوش نداره الا التوحید، که توحید نداشتی باز چی تو شفاعت از کجا بری تو حاصل شوه؟ کل عمر در شرک تیر میکنی، باز هم میگی که من شفاعت طلب میکنم. از کی طلب میکنی؟ در حق کسی اجازه شفاعت داده میشه که موحد باشه، تو خود موحد نیستی، چی میکنی؟ کدام طرف روان هستی؟ آلی بگو که چقدر خیرخواهی است، همی آدم که تو را دعوت داده رئیس چقدر دلسوز و خیرخواهی تو است. خبر شدی؟ اگر تو بدونی قدری عالمه، دلسوزی عالمه که چقدر در صدد عزیزته که تو را از او گمراهی پس بگردانه، از شرک خلاص کنه تا. یک، کما قال تعالی
و من یبتغی غیر الاسلام دینا، کسی که طلب غیر اسلام از نگاه دین و نظام میکنه فلا یقبل منه، هرگز از قبول کردن نمیشه غیر از اسلام. او اسلام عبارت از چی است؟ بگه عقیده توحید الوهیت است که عبادت حق الله است. فاذا كانت الشفاعه كلها لله، هرگاه شفاعت تمامیش برای الله است. ولا تكون الا من بعد اذنه، او نمی باشه مگر پس از اجازه الله. ولا يشفع النبي، شفاعت کردن نمیتونه پیغمبر علیه السلام ولا غیره، نه غیرش، فی احد ده حق هیچ کسی، حتی یأذن الله فیه، تا که الله اجازت ده بکنه. تا که الله اجازت نکرده ده حق کسی، نه پیغمبر نه غیر پیغمبر شفاعت کرده میتونه. ولا یأذن الله، او یوم ثابت شد که الله اجازت نمیده الله تعالی الا مگر اجازت میده لاهل توحید که کی باشه؟ اهل توحید باشه. تبین لك، از سه مقدمه بر تو واضح شد. چند مقدمه شد؟ سه مقدمه. شفاعت کلش از کیست؟ از الله. بدون اذن الله کسی شفاعت به حق کسی شفاعت میتونی که الله از او راضی باشه، او الله غیر از موحد از کسی دیگری راضی نیست. پس از او خاطر واضح شد که چی شد؟ ان شفاعت كلها لله اطلبها منه، شفاعت کلش از الله است، طلبش هم از الله بکو. و قل بگو اللهم لا تحرمني شفاعته، الله مرا محروم نسازی از شفاعتش. اللهم شفع فيها، الله شفاعتش قبول کو ده حق من. و امثال هذا بمثل ذی دعا بکو که الله ده حق از شفاعتی از او مرا محروم نکنی، شفاعت از او ده حق من قبول کو، از الله بخوای. فإن قال اگر برد بگوی که النبی صلی الله علیه وسلم اعطی شفاعت، بری پیغمبر شفاعت داده شده، و انا اطلبه چی معنی؟ از او طلب میکنم از پیغمبر، مما اعطاه الله، از او شفاعت طلب میکنم که الله برش داده. فالجواب، جواب چیست؟ ان الله اعطاه شفاعت، شکی به این است که الله برش شفاعت داده. و نهاک عن هذا، لیکن تو را منع کرده از این. چی گفته؟ فقال تعالی، الله سبحانه و تعالی فرموده فلا تدعو مع الله احدا، امرای الله کسی را آواز نده در حل مشکلتان. یک حل مشکل طلب شفاعت است. طلب شفاعت تنها از کی میکنه؟ از الله سبحانه و تعالی. فاذا كنت تدعو الله، وقتی که تو طلب میکنی از الله متعال ان یشفع نبیه، ایک شفیع بگردانه پیغمبری خدا فیک ده حق تو، فاطعه، آل اطاعت الله را فی قولی ده ای قولش بکو که الله برد گفته فلا تدعو مع الله احدا، شفاعتی تا الله قبول میکنه، دیگه کسی چرا قطعش یک جای میکنی؟ طلب نکو امرای الله هیچ کسی را. و ایزن فإن الشفاعت اعطیها، شفاعت و تنها به پیغمبر داده نشده، داده شده این شفاعت غیر النبی صلی الله علیه وسلم، غیر از پیغمبر علیه السلام. فصح ان الملائکه یشفعون، صحیح ثابت است که ملائکه شفاعت میکنه. ولا چیستا؟ والافراد یشفعون، افراد، این افراد کسایی پیشرو میگه. اطفال سقط، نیمه تمامی که سقط میشن یا فرط است برای پدر و مادر. فرط میگه پیشرو. حدیث پیغمبر علیه السلام میگه انا فرطتکم فی الحوض، ما پیشرو شما هستم در کجا؟ در سر حوض. اولاد ناتمامی که میموره، یکی سقط میکنه که خودشان آلی خود دنیای بگه جنایت و نعوذ بالله وحشت آمده، مقلدین دنیای غرب و با قصد سقط میکنه. این گناه کبیره است، قتل است، قتل، عذابش جهنم ابدی است اگر توبه نکنی. این گپا عادی نیست که یک زن بگه وی دختر است دوا میخورم همونطور سقط میشه، قاتل استی، دیت سرت میگرده، کفاره سرت میگرده، توبیت اگر الله قبول نکرده جهنم ابدا باقی میمانی. مفت نیست که هر کس بگه ما سقط میکنم، دختر است دیگهش آسان، والا من قدر تحملش نمیتونم کی کلان کنشه، میره معاینه تلویزیونی میکنه، چند ماه شده، یک 3 ماه است، نه سقط کشه. دکترای بیدین هم وجود داره دور از حاضر مجلس، و دکترای متدین وام برش اجازه داده رو ایستن. حالی خود دنیای غرب شده، کلگی قاتل شده، مادر و پدر قاتل شده. دیگه طور مادر و پدر قرآن میگه و اذا الموعودة سئلت، اونجا موعوده خود در دنیا می آمد، اولیا دم حالت جنین بودنش که آواز دنیا را هم چی کرده؟ نشونیده، خفا میکنه شد دموجه. اینه مشفق پدر و مادر، اینه مشفق پدر و مادر با سوال میکنه که 4 ماه نشویده مولوی سیف.
4 ماه نشده، 4 ماه که نشده خیر از بین ببرشه. چرا؟ ما در دفتر رفته بتانم سرخ و سفیده زده بتانم، لنگک زده بتانم در زیر چی؟ میز ډوډۍ خوره. تا اولاد خود سقط کرده را استی کارا را میکنی، عزتمندی خودت به نظر نمیگیری، الله که کدام قانون برات گذاشته به او تابع نیستی، خلاف ورزی میکنی. پدر باز میگه ایره او سکو دختر است کارش نداریم. خب از کی پیدا شده؟ به کی نیاز داری؟ لباس زندگیت کی است که توی قدر نفرت از دختر داری؟ یقین به الله سبحانه و تعالی بکنه امروز دوران جاهلیت پیغمبر اسلام امروز وجود داره، بلکه از او که اشد وجود داره. اونجا خود عذر بود. امو دخترها را که زنده به گور میکردن 2 علت داشت. یک علت نبودن نفقه بود، هیچ چیز نبود برای خوراک. تو چی علت داری؟ 2 علتش خیلی شنیع بود که میگه نفر دختر باز داماد میشه، این برای ما عیب و ننگ است، این ننگ بیجای. خودی دامادی کیستی خیلی اول خودت بکش، بعد از باز تو هم داماد هستی. اگر داماد بد است تو هم داماد هستی، اول خودت بکش بعد از عجیب است. والافراط یشفعون، امو بچه‌ها و اولادکای سکت که رفته و پیشرو است و سفارش میکنه. الله اکبر. در حدیث میآید استاده میباشه، راضی نمیشه تا که پدر و مادر خود در جنت نبره، ولی که موحد باشه، از مشرک نه. چرا که اون خود پیش آیت تیر کردیم که الله راضی نیست مگر از کی؟ از موحد. تا که موحد نباشی شفاعت برات نمی باشه، هدایت داشته باشی. والاولیاء یشفعون، دوستای الله سفارش میکنه. این در حدیثا آمده.